بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. سوره مجادله شروع میشه. مجادله سوره را به نام مجادله به خاطر میگه که بحث مجادله اصل نزاع کردن میگه، بحث و گفتگو را میگه. اینجا یکی از جمله زنان صحابه کرام که پیش پیغمبر علیه السلام آمده عذر خدا پیغمبر بیان میکنه. قطعی پیغمبر علیه السلام بحث میکنه، خو البته بحثشان یک کمی تندتر است، از او خاطر در قرآن کریم از او تعبیر به مجادله شده. این موضوع در این صورت خیلی مهم است. از یک طرف بیان برجستگی حقوق زنا را میکنه که الله تبارک و تعالی چه نوع ظلما را از بین برده که در زمان جاهلیت موجود بود. از طرف دیگه الله تبارک و تعالی دعای هر کس میشنوه در هر موقعیتی که است، ولو که خیلی پنهانم سخن بگویه یا بلندم سخن بگویه، الله تبارک و تعالی شنیدنی امو آوازش است. و این یک حکم انتظامی که تا نزاع در بین خانواده پیدا نشوه در اول سری سورت ذکر شده، از او خاطر کل سورت به نام سوره مجادله یاد کرده. 105 سورت است سورت که قبل سوره حجرات و بعد از سوره منافقون نازل شده. این سورت مدنی است، از امو خاطر احکام در ذکر میشه. خصوصا دعوای سورت منع اونمو راههای فساد است. از کدام راه که فساد پیدا میشه الله تبارک و تعالی در اینجا بیان میکنه تا در بین مسلمانان آداب و انتظام برقرار شود، در نظام خانواده شکستگی و خلل پیدا نشود. از امو خاطر این سورت ارتباطش قطع ما قبل الله ترغیب به انفاق و جهاد فی سبیل الله داده بود. انفاق و جهاد فی سبیل الله برای اصلاح عالم است، یعنی اصلاح بیرون است. در اینجا الله تبارک و تعالی احکامی را ذکر میکنه که دو اصلاح درون میشه، یعنی خانواده میشه و فساد از خانواده گم میشه. یا جهاد و انفاق برای دفع کردن فساد بیرون بود، اینجا آدابی بیان میکنه الله تبارک و تعالی که فساد داخل از بین میبره. یا است که در ما قبل الله تبارک و تعالی رد کرده بود بالای بدعتی که اهل کتاب ایجاد کرده بودن که رهبانیت بود. در اینجا الله تبارک و تعالی رد میکنه بالای بدعتی که در زمان جاهلیت مشرکین مکه ایجاد کرده بود، او را رد میکنه. در اولی صورت الله تبارک و تعالی موضوع مهم پیش میکنه که او عبارت از مباحثه زن صحابی است. صحابی اوس ابن صامت رضی الله عنه صحابی است. زن از او به نام خوله بنت ثعلبه است که زن اوس ابن صامت رضی الله عنه بود. طلاق زهار قطعش کرد. زهار ای را میگه که کسی تشبیه بده زن خود به یکی از اعضای محرمات خود، که تو مثل مادرم باشی یا تو به مثل پشت مادرم باشی، شکم مادرم باشی. البته تشبیه دادن زن خود به مادر یا به اعضای مادر این مسئله اتفاقی است. کل علما میگه که این زهار گفته میشه. آیا اگر زن خود تشبیه بده کسی به امرای محرمات دیگی خود، مثل همشیری خود، مثل چیسته عمه و خاله خود، در این مورد هم یا چیسته مثل دیگه محرمات هر کس کی باشه، آیا در این زهار میشه نه؟ علما اختلاف داره. خب قول راجح است که هم زهار میشه. در زمان جاهلیت یکی از جمله ظلمایی که بالای زنا صورت میگرفت از راههای طلاق بود. از امو خاطر است که در سوره نساء انواع راههایی که از طریق طلاق بالای زنا ظلم میشد او را الله تبارک و تعالی رد کرد. همچنان در سوره بقره مثلا و طلاق میدادن پس رجوع میکردن، باز طلاق صدها طلاق واقع میشد، نمیگذاشتن که زن زندگی خوبه اینجا اختیار کنه یا از این رخصت شده بره در جای دیگه. از امو خاطر او زن همیشه در تکلیف و مشقت و سختی باقی مانده بود. او ظلم را الله تبارک و تعالی رد کرد. یکی از جمله انواع ظلم ها ای بود که هرگاه می گفتن زن خود که به مثل مادر است یا پشت مادر است،
با زیر عین مادر فکر میکردن. ابدالآباد نکار قطعی تر زن ممنوع قرار میدادن و این حرام قطعی میدانستند. هیچ جرا برای پس آمدن ایزن نبود. نظام مقدس اسلام که به اساس عدالت و انصاف استوار است، همه تقاضاها را و همه ضروریات در نظر میگیره. از همون خاطر است که مسئله طلاق بسیار مرحله وار مشروع روا کرده. طلاق باید دستی جدا شود. اول باید ضرورت دانش که پیوند قوی را در بین زن و شوهر قائم کرده او هر کدام متعهد به ساخته که ما مسئولیت خود در برابر دیگه خود انجام میدیم و حق از هر دو طرف حقش مشخص است. از همون خاطر است که تربیه اسلامی و نظام اسلام امی تقاضا را داره که هیچ طلاق واقع نشود. چرا؟ طلاق سبب فرقت در بین زن و شوهر است، اما صدمه یا ضرر از او به اولاد، به خانواده، به تمام هر دو فامیل میرسه و خود به خود نعوذ بالله تخم کینه و عداوت در بین دو طایفه کاریده میشه. از همون خاطر است که اسلام طلاق مرحله وار مشروع کرده. یعنی شده میتونه که یک مرتبه زن و شوهر به هم جدا نشوه، طلاق بده تا که عدت پر نشده، امکان داره جور آمد پس در بینشان شوه و از او اعمال سابقی خود پشیمان شوه. در اینجا اگر مسئله زهار به می سیستم باقی می گذاشت، خصوصا زنی که کل عمر خود قطع شوهر تیر کرده و در آخر عمر شوهرش به خاطر ازی که دیگه تکلیفی از او را برداشت نکنه، همینطور یک گپ بزنه ابدالآباد سرش حرام شو و بره، او بیچاره به سرنوشت میشه. در کجا بره؟ حالی خصوصا بعضی خواهرایی که پدر و مادرم نداره یا برادر نداره یا برادر داره نگاه نمیکنه، این گپی خیلی واضح است. یا است که اولاد داره، مادر بسیار شفقت و مهربانی سر اولاد خود داره، انواع ظلم شوهر خود متحمل میشه. هر قدر که او شوهر ایره لط میکنه، کوب میکنه، نان نفقه نمیده، لیکن دلش از اولاد کنده نمیشه. همین سختی را متحمل میشه و نمیخواه که بره، ولو که برای ازو زندگی در دیگه جای بسیار خوب براحت به عزت میباشه، لیکن دلش از اولاد کنده نمیشه. حالی اگر این حکم نافذ میشد، این زن دلش از اولاد کنده نمیشد، چقدر ظلم زیاد بود. از امو خاطر الله تبارک و تعالی قانونی را وضع کرد، این رسم جاهلیت از بین برد. کسی که بگوید که زن مسلم مادر، این مادری حقیقی شدن نمیتونه. مادری حقیقی و نموسته که آدم از پیشش پیدا شده. خو لیکن این گپ استعمال کردن، این دلالت بالای ازی میکنه که تو در مورد زن خود به اعتناستی، تو رعایت حقوق از او را نداری. از امو خاطر الله این کلام جرم مقرر کرد. پشتی سر میگه که منکر من القول است و زور است. یکی خود دروغ جور میکنی، دیگه کاری است که قطعا عقل قبول نداره. این طوری گپ گفتن. از اینجا برای ما واضح اسلام در مورد رعایت حقوق زنا چقدر اهتمام قوی کرده. حتی استعمال همی سخن اگرچه اثرات نداره که عین مادر بگرده و نکاح بیخی حرام شوه، نه ام استعمال همی سخن هم الله جرم قرار داد و تا وقتی که کفاره را نپردازه همی شوهر نمیتونه باز به زن خود نزدیک شوه. این جریمه را الله تبارک و تعالی مقرر کرد. چرا؟ به خاطر که زن عضو خانواده است، وجودی است، لباسی است. تو در مورد ازی به این اندازه بی اعتنا نباش که تو اهمیت برش نمیدی و هر کلمه که از دهنت میبره استعمال میکنی. نه، تو باید محتاطانه قدم بگذاری در زندگیت. اینمی قسم زن و مرد اردو باید در زندگی خود بسیار قدم محتاطانه بگذاره، یکی به دیگه بسیار احترام متقابل قائل باشه. اینطور نباشه که یکی خود بیخی نعوذ بالله الله جور میکنه. در افغانستان ما شما اکثر شوهرها اینطور فکر میکنن که بیخی اختیارداری قبضی روحی همی زن من مستم، هر کاری را که میکنم برای ما جایز است. اونطور نیست. اسلام حدودی مشخص کرده، در مطابق این حدود شوهر هم قدم بگذاره و زن هم باید قدم بگذاره. حالی ببینیم که یک سخن الله تبارک و تعالی چقدر جرم قرار داده و چقدر رعایت حق زن کرده که در مورد زنت اینقدر گپی بی اعتنایی گفتی که تو مسلم مادرم هستی، خلاص است. البته بعضی اوقات اگر کسی اینطور بگوید که مسلم مادرم هستی لیکن در احترام، در ای که عزتمندیت پیش ما، قدر و قیمتت پیش ما زیاد است، این باز زهار نمیشه. چرا که منظور در نیتی از او تعلق داره که نیتی از او چی بوده. زهار اونو را میگه که تو در حرمت، در حرام بودن
زن خود تشبیه میدی به مادر خود یا به یکی از محارم خود. اینی کلمات استعمال کردن درست نیست. اگر کسی کلمات استعمال کرد تا وقتی به زن خود نزدیک شده نمیتونه که یا غلام آزاد کنه، مثل که پشت سر آمده برای ما را ایسته، این جزایش است. یا ایسته که نه او روزه بگیره 2 ماه پی در پی، اگر روزه گرفتن نمیتونه باز طعام بده 60 مسکینه. یعنی این کفاره اینمی زهار است. اگر این کلمات در مورد زن خود استعمال کرده بود. حالی ما دیدیم که الله تبارک و تعالی چه قیودات وضع کرد که شوهر دیگه هیچگاه سخن امیتور لاوبالی از دهنش نبرایه، بلکه بسیار احتیاط بکنه. افسوس است امروز ما و شما در جامعه قرار داریم، شما باور به الله تبارک و تعالی بکنه، شوهرایی است که در راهی از این گپا تیر نشده، در روزی 20 دفعه طلاق میده، 20 دفعه قطع مادر تشبیه میده، 100 دفعه قسم میخوره که برات نزدیک نمیشم، 100 دفعه میگه کارت ندارم برو در خانه پدرت، اما بازم او زن است، اما بازم او گپاست. اینجا اردو مسئول است، ام زن ام شوهر. زن اگر اینطور کلمات میشنوه باید اقدام بکنه، در تلاش و استفسار حکم شرعی شوه. ما که میگیم زن بشنوه، اگر یک زنی که در ترجمه قرآن شریک شده باشه او در ساعت اول در لحظه اول میفهمه که شوهرم در حق ما کدام کلمات استعمال کرده و اثری که سری کلمات مرتب میشه کدام است، تا که آگاه باشه زندگیشان نعوذ بالله به زنا تیر نشوه. احکام الله خامیره میگه کسی که بندگی الله را میکنه او پابند احکام الله است، ولو که هر قدر تکلیف سرش میاد، تکلیف دنیا را میپذیره نمیپذیره، عذاب آخرت ترس داره. از امو خاطر است که اگری بصیرت برای زنا باشه، زن مسئولیت داره که شوهر خود موقع نده. او شوهرها خو ماشاءالله عمرات تیر میشه از این مسائل، کسی آگاه نمیشه. ازدواج صورت میگیره کسی طلاق نمیفهمه که طلاق با کدام کلمات گفته میشه و چی وقت گفته میشه، یعنی ناآگاهانه عقد ازدواج صورت میگیره، حالان که باید اردو زن و شوهر در مسائل زنا شوهری معلومات کافی در مورد دین داشته باشه که بگوین ما نکاح چی شرایطی داره، نکاح چی مسئولیتی داره، نکاح چی را میگه، این عهد و پیمان تا که بسته است و چی حق دارم. بعد از این ما چی رقم زندگی را اختیار میکنیم. یک آدم مجرد و یک آدم زندار زمین و آسمان فرق داره. یک آدم مجرد هیچ پروای چیز نداره، اما زندار مسئول است، حرکت میکنه، تلاش میکنه، چرا خانواده خود جور میکنه، خانه خود آباد میکنه، اینده صاحب عیال میشه. در این مورد باید سنجش داشته باشه. اینی بود نظام مقدس اسلام که چقدر پاسداری از مظلومیت زنا کرده. از همون خاطر ما بار باری را یاد میکنیم که اگر زنایی که واقعا با دین اسلام آشنایی داره نخواد در یک مفکوره و نظام آنقدر حقوقی که اسلام مطابق استحقاقشان حق قائل شده، در یک نظام دیگه طور حقوق کسی پیدا کردن نمیتونه. ولی با تاسف یک تعداد زنای ما شکار نعوذ بالله شعارای جلوه دادنی دموکراسی شده، فکر میکنه که فقط غرب ما را بسیار موقعیت خوب داده، حالان که غرب شما را تباه میکنه، عزتتان از بین میبره. به اسلام رو بیاره که اصل عزت در اسلام است. قرآن چقدر به کلمات سخت چی در این مورد بیان میکنه. تعجب خود در اینجاست که زن قتی پیغمبر علیه السلام مباحثه داره، درس عظیم به ماست. زن است، شوهرش برش گفته در آخر عمر است. امی اوس ابن صامت رضی الله عنه امی خوله بنت ثعلبه را چی کرده، امی کلمات گفته که تو مسلم مادرم باشی. پیش پیغمبر علیه السلام آمده یا رسول الله سیکو مراجعه دکی میکنه کسی که واقعا قطعی از او راه حل وجود داره. چرا؟ احکام الله را او آورده، احکام الله را او تشریح میکنه، چی راه برای بیرون رفت در این مورد موجود است یا نیست. از همون خاطر به پیغمبر علیه السلام میگه یا رسول الله ما عمر خود جوانی خود صدقه ازی کردم، کل نعمتها زندگی مرا این قابل استفاده قرار داد، حالی که در حالت پیری رسیدم برای اینطور کلمات گفته من کدام طرف شوم. این بسیار درد داره. کسی که نمیتور تمام عمر در خدمت کسی تیر میکنی او در آخر عمر تو را همونطور میکشه که حتی هیچ احترامی هم برای تو قائل نباشه. این درد در قلب امی زن بوده. اما بالای پیغمبر علیه السلام تعالی را هیچ وحی نشده بود، احکام معلوم نبود. با پیغمبر علیه السلام وقتی این عذر خدا پیش کرد، پیغمبر علیه السلام گفت دیگه تا او وقت حکم نامده بود، بس دیگه گفت مسلم مادر شدی،
جدا شدی گفت یا رسول الله در مورد هر چیز تو بیان داری در این مورد هیچ بیان نامده. بسیار قهر شد در این مورد. خو امی قدر گفت که انما اشکو الی الله، من شکایت به الله میکنم. مثل که یعقوب علیه السلام امی قسم شکایت خدا به الله اظهار کرده بود. مراد از شکایتی بود که ما امی اظهار غم خدا به الله خود میکنم. امو بود که جبرئیل امین آمد. عایشه رضی الله عنها مادر مومنان میفرمه که الله تبارک و تعالی چه ذاتی است که مباحثه امی زن قتی پیغمبر علیه السلام که در یک گوشه خانه من موجود بودم نشونیدم که چی گفتن، اما الله بالای 7 آسمان از عرش شنید سخن کی را؟ خوله را رضی الله عنها. اینجاست که این آیت برای ما چه امید میده؟ زن مراجعه به صاحب شریعت کرده که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. پیغمبر علیه السلام از عقل خود از جان خود گپ گفته نمیتونه، منتظر وحی است، برش میگه گپ مو گپ است، تالی در حکم جدید برای من نامده. لیکن الله تبارک و تعالی چطور دعای کسی را، شکایت کسی را، غم کسی را الله میشنوه. از همون خاطر است که انسان در هر موقع به الله خود شکایت کنه. چقدر عقیده قوی داشته که گفت پیغمبر اگر تو حکم نداری من شکایت خدا به الله میکنم، الله خود حالت خود مرا میبینه. او واقع ادم طور بود، الله حکم روان کرد. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع میکنیم به نام الله که بی اندازه مهربان نهایت رحم کننده است. قد سمع الله قول التي یقینا شنید الله. اینجا شنیدن به معنای قبول کردن است. مثل که در نمازم سمع الله لمن حمیده، سمع الله اینجا معنای قبول میکنه الله برای کسی که حمد الله را میگه. کسی که صفت و ستایش الله را میکنه الله او را قبول میکنه. ما در رکوع که میگیم اینجا سمع که قبولیت سرش مرتب شده ایمان را داره. قد سمع الله قبول کرد الله تبارک و تعالی قول التي سخن او زنی را تجادلک که بحث و گفتگو میکرد. اینجا مراد سوال و جواب بود که از پیغمبر علیه السلام میگفت که در این مورد چه حکم است در اسلام. پیغمبر حکم نامده بود، از او خاطر گفت نه امو رقم که گفت امو رقم شده. اینجا مراد از مجادله کشمکش جدال نیست. جدال ایره میگه که ما بخوایم که گپی ما خیلی زور شوه تو بخوای که گپی ما زور شوه. اینطوری نبوده، تنها بحث میکرد. خو لیکن بحثش یک کمی تیزتر بود از کی؟ از امی خوله رضی الله عنها. از او خاطر الله تبارک و تعالی تعبیر به تجادلو کرده، یعنی مجادله بحثی تندتر میکرد امرای تو فی زوجها در مورد شوهری خود که شوهر برای کلمات استعمال کرده. و تشتکی الی الله اظهار غم خدا میکرد به سوی الله تبارک و تعالی. اینجا تشتکی شکایت اظهار غم کردن است به سوی الله تبارک و تعالی. والله یسمع تحاورکما، الله تبارک و تعالی یسمع میشنوه تحاورکما سوال و جواب شما را. از این تحاور معلوم میشه محاوره گفت. معلوم شد که اونجا جدال نبوده، جدال نبوده که هر کدامش با قهر گپ زده باشه، بحث میکرد. ان الله یقینا الله تبارک و تعالی سمیع شنونده است. امو رقم که لایق شان الله است. بصیر بیننده است، تمام حالات الله میبینه. امو رقم که لایق شان الله است. این صفت ها به الله ثابت است. سمیع است. خب مثل انسان وارنه که به گوش ضرورت داشته و پرده های گوش به هوا و فضا ضرورت داشته باشه، به صدا ضرورت داشته باشه. الله مشابه انسان نیست. امو رقم که لایق شان الله است، بس میشنوه. الذين يظاهرون حکم الله روان کرد. او کسانانی که ظاهرون ظهار میکنه منکم از جمع شما. معلوم شد که حق مرد است، زن ظهار نمیتونه. این فقط مرد است که بگویه به زن خود که تو مثل مادرم هستی، یا یک عضو مادر یا یک عضو از محرمات خود تشبیه بده زن خدا، مشابه کنه زن خدا. او این نیت شام چی باشه؟ حرمت باشه، یعنی مثل مادر واری سرم حرام باشی. دیگه بعضی مردم ها همینطور میگه. البته ای بعد از نکاح سیسته که قبل از نکاح به یک دختر کسی میگه که مثل خواهرم هستی یا مثل مادرم هستی و هیچ گپی نیست. غلط گفته، دروغ گفته، نه مادر میشه و نه خواهر، نکاحش قطعی از او بالکل میشه. این در صورتی که نکاح کرده و باز میگه که تو مثل خواهرم باشی، دخترم باشی یا مادرم باشی او نیتش هم حرمت باشه، اینی را ظهار میگه. من نسائهم از او خاطر از زنان خود ظهار میکنه. معلوم شد که در کنیز ظهار نمیشه. اگر کنیز تشبیه داد به مادر هیچ گپی نیست. ما هن امهاتهم، الله میفرماید نیست یا مادرایشان توسط همی قدر گفتن یا مادر شده نمیتونه. این امهاتهم نیست مادرایی از یا الا اللایی مگر امو مادراست ولدنهم که تولد کرده زایده یاره در دنیا
اونمو مادر حقیقی است. و اینهم تر مردم ها لیقولون میگویند منکرم من القول، گپی که خلاف عقل است و خلاف شرع است. منکر که عقلم بد میدانه، شریعتم بد میدانه، یا من تر بد است. چرا زنی خدا عقد نکاح کرده یا اولاد داری، قدر عمر تیر کرده، باز او را مشابه به مادر کنی در حرمت؟ ای واقعا عقلم نمیپذیره. چرا در آخری عمر ای چیره مادر از اولادش جدا بکنی، یا از دادن نان نفقه و این چیزایی که سری توست در آخر عمر چی کنی؟ جدا کنی. از او خاطر منکر گفت. من القول و زورا مخالف حقیقت است. چرا؟ و زورا دروغ است. چرا؟ اگر جمله خبریه باشه که تو مادر با مثل مادر هستی، این دروغ میگه. با مثل مادر خو نیستی، خو مادر نیسته. اگر نه که انشایه باشه که تو مثل مادر شوی، نمیشه. این خود گفتاری از این نمیشه. و این الله، یقینا الله تبارک و تعالی لعفون، عفو کننده است، درگذر میکنه با وصف که قول منکر است. غفور، بخشش میکنه با وصف که دروغ است. دروغ بخشش میکنه، این منکر بودن ان الله عفو است، درگذر میکنه. چطور را انتخاب کرد؟ با این خاطر که زن از خانه جدا نشوه، آخری عمرش در دست دیگه کسا نبیه، سرنوشتش نعوذ بالله دوچاری مصیبت نشوه. الله فرمود که تو شوهر اینقدر بی‌اعتنایی نه حق زنید کردی. والذین یظاهرون، کسانی که ظهار میکنن من نسائهم، از زنای خود، ثم یعودون، باز میگردن، لما با تدارک آن چیزی که قالو گفتن، با این خاطر که تدارک قول خدا بکنه. یک مانا ثم یعودون، باز میگردن، لما قالو، برای آن چیزی که گفته، یعنی به تکراری همی لفظ، به تکراری لفظ باز میگرده، باز میگه. یک دوم مانا ثم یعودون، باز میگردن، یعنی یک مرتبه در جاهلیت دمی گپاره میگفتن، در اسلام هم می گپاره میگه. دیگه ترجمه ثم یعودون، باز میگردن، برای از اینکه میده کنه چیزی را که گفته. اصلش لنقض ما قالو، برای میده کردنی امو گفتاری خود حالی غلط ثابت میکنه، پس رجوع میکنه، به زن خود هم بستری قطش میکنه. دیگه ثم یعودون، باز میگردن به نگاه کردن بعد از زهار که زن خود نگاه کنه. الله تبارک و تعالی میگه لما قالو، آن چیزی را که گفته، فتحریر رقبت، واجب است، لازم است بالایش آزاد کردنی یک غلام، من قبل ان یتماسا، پیش از اینکه هم بستر شوه امروی زنی خود، یعنی یکی با دیگه تماس کردن نمیتونه تا وقتی که غلام آزاد نشده. ذالکم، حکم کفاره که الله مقرر کرده، توعظون به، نصیحت داده میشوه برای شما به اینمی کفاره دادن که شما کفاره بده بعد از زن در عقد نکاحت باقی است. والله بما تعملون خبیر، آینده که کدام معامله صورت میگیره الله باز تنبیه و آگاهی میده. الله با آن چیزی که شما میکنه خبیرون، خبردار است که آیا حقوق میپردازی یا نمیپردازی. فمن لم یجد، کسی که نیافت غلام مثل که عالی است، فصیام شهرین، پس روزه گرفتن 2 ماه است، متتابعین، که پی در پی باشه، پی در پی روزه بگی، بعد از تو میتونی به سیاست خود نزدیک شوی. من قبل ایتماسا، پیش از اینکه هر دو با هم تماس کنن، یعنی هم بستر شون. فمن لم یستطع، کسی که توانی امی 2 ماه پی در پی گرفتن نداشته باشه، آدمی مریض است یا شیخ فانی است، فاطعام 60 مسکینا، پس طعام دادن از سرش برای 60 مسکین. 60 مسکین طعام بده، بعد از اوی امو زنش است. ذالک، ای دادن کفاره بینمی ترتیب یک مانا. ذالک، ای خودداری کردن از الفاظ زهار که دیگه الفاظ زهار آدم استعمال نکنه. ذالک، اجتناب کردن از همبستری کردن پیش از دادن کفاره، به خاطر عزیز که لتؤمنوا بالله و رسوله، که یقینا شما ایمانتان ثابت شوه به الله تبارک و تعالی و پیغمبر الله، شما ایمانتان ثابت شوه. قرآن بر ما میگه اینی اعمال کفاره دادن، یا خود نگاه کردن از استعمالی کلمات، یا خود نگاه کردن قبل از اینکه کفاره را نده هم بستر نشوه، این کلش عمل است، او عمل جز ایمان است. از دو خاطر تعبیر از عمل به ایمان کرد. ذالک، ایگه پا لتؤمنوا بالله، که شما ایمان بیاری به الله تبارک و تعالی، یعنی محکم شوه ایمانیتان. چرا این اجزای ایمان است؟ و رسولی، بالای پیغمبر الله، که شما بدانی که الله ما بر ما احکام روا کرده، پیغمبر بر ما بیان کرده. و تلک حدود الله،
الله میفرمایی حدود الله است. حدود چی را میگه؟ هر چیزی که اندازه داشته باشه، داخل چوکات باشه، حدی معین، اندازه معین داشته باشه، او را حدود میگه. این جمعین حد مقرر کرد الله تبارک و تعالی که کلمات استعمال نکنه. چرا؟ این جرم است، این گناه است. اگر استعمال کرده در او صورت به زن خود نزدیک شده میتونه که این امور را انجام بده. بسم الله الرحمن الرحیم. این حدود الله است. چرا اینطور میگه؟ این حدود الله است. اگرچه در دنیا پشت و پرده شما هر کاری را میکنه، هیچ کس از پیشتان آگام نمیشه، زنم خدا پشت میگیره پنهان میکنه، گپا مردم پنهان میکنه، هیچ گپی نیست. زول امام زړی تراوی به نزد الله رفته نیست. تلک حدود الله. این حدود الله است. حدود الله را باید آدم بشناسه. ما که شوهر ایزن هستم با چی اندازه تصرف دارم، با چی اندازه حق دارم، کدام کلمه را استعمال کرده میتونم، کدام استعمال کردن نمیتونم. بیا امروز از سوال بکن از مردم در عمر در ترجمه قرآن ننشسته بودن او نفهمیده بودن، کارای انجام داده میشه که بالکل موی آدم سری بدن انسان استاد میشه. علتش چیست؟ اینمی تاریکی های جهالت مکمل فضا را تاریک ساخته. سری مردم حقایق نمیشناسه. جار جنجال، بی‌اعتنایی، بی‌احتمامی در مورد زن، در مورد شوهر، از هر دو جانب حالات خراب است، اما از جانب شوهرها خیلی زیاد. علتش چیست؟ که معلوماتی کافی از این نظام اسلام نداره. همونطور مسلمانی تذکیره است، پدر و مادر مسلمان بود، بس دیگه نمیطور زندگی روان است. امو رقم که در عرف کدام زندگی روان است امو مردم پیش برده رایسته و خدا مسلمان معرفی میکنه. نمیفهمه ای گپارا. خو قرآن میگه تلک حدود الله وللکافرین، برای کفار عذاب علیم. کافر چرا میگه؟ کسایی که این کار میکنه از حدود الله حقیقتا کدام فرامینی، کدام قوانینی که الله گذاشته، اگر کسی حقیقتا این کار میکنه میگه نه من قبول ندارم، ایره الله تعبیر به کافر کرد. وللکافرین، برای کفار. مراد از کافرین جا کیسته؟ کسایی که امی حدودی وضع شده الله را، امی قوانینی که الله مقرر کرده ایره قبول نداره، این کار میکنه. برای ای گپای دیگه کس است. یا نعوذ بالله عمل که سرش نمیکنه او کافر حکمی است. حقیقتا کافر نیست، حکما کافر است. چرا؟ کاری را میکنه که او از کافر است. فرق تو مسلمان در چی میشه؟ فرق تو کافر در چی میشه؟ تو این امیر رعایت نکردی یک کافرم؟ نعوذ بالله. پیش از هیچ فرق نداره زن است یا زن خودش است یا زن دیگه. نعوذ بالله امو چیسته؟ شهوت خود پورا کرده رایسته، برای از حد و مرز نیسته. تو مسلمانم اگر می حدود رعایت نمیکنی تو کافر، چه فرق میشی در عمل؟ در عمل فرق میشی؟ نمیشی. و هم زنا کرده رایست، تو زنا میکنی. نعوذ بالله. لیکن به مردم امروز بگو، مردم یک دفعه سوال بگو چند مراتب گپا را گفته قطعی زنایتان؟ چقدر؟ به هزارها دفعه میگه، هیچ گپی نیست. نه کفاره وجود داره نه هیچ گپ.
خلاص. ان الذين سخت حکم است. الله علی چطور بیان میکنه؟ ان الذين يحادون الله، یقینا کسانی که مخالفت میکنن. محاده مخالفت میگه، مشاقه و محاده هر دوش مخالفت است، لیکن در محاده مخالفت ظاهر است، چی پټ است، پنهان است، او در مشاقه مخالفت بنگ آشکار است. یقینا کسانی که مخالفت میکنه، اینجا مراد از پیشش مخالفت از حدود شرعی است. کدام قوانینی که شریعت وضع کرده، اگر او در نظام خانواده تعلق داره، اگر او در نظام بیرونی تعلق داره، در هر مورد کی است، کسایی که مخالفت میکنه از حدود الله تبارک و تعالی و رسوله، از او قوانینی که پیغمبر تشریع کرده، دیگه چی طور است؟ کوبیتو کما کوبیت الذین، ذلیل کرده شده هستند، کما کوبیت الذین، مثل که ذلیل کرده شده و کسانی که من قبل این پیش از یا بودن. مراد از پیشش یهود است. یهود هم نادیده گرفتن احکام الله را. روز شنبه الله قوانین مقرر کرد شکار نکنه، لیکن وا حیله ها را جور کردن، توسل به شکار شدن، حوزا را جور کردن. روز یک شنبه شکار کردن. روز یک شنبه که شکار کرد، روز یک شنبه که شکار کرد، الله تبارک و تعالی نعوذ بالله چهرهشان مسخ کرد. اینجا بسیار سخت وعید است. چرا؟ الله تبارک و تعالی میگه که ذلیل کرده شدگان هستند این مردم، مثل که ذلیل کرده شده بود و کسانی که پیش از یا بودند. و قد انزلنا، یقینا ما روان کردیم، فرو فرستادیم آیات بینات، احکامی واضح واضح برای از که زندگی مردم سر و سامان بگیره، انتظام در بینشان قائم شوه، تبادل حق و حقوق شوه، مسئولیت شناسی شوه. کلی از بینات احکام الله است. وللکافرین عذاب مهین، سخت وعید است برای کسایی که انکار میکنن. معلوم شد که مراد از کافرین کسایی که منکر از حدود الله است. عذاب مهین، برایشان عذابی خیلی رسوا کننده است. چرا؟ یا نعوذ بالله زندگی را بر رسوایی تیر کرده، الله برایشان چی عذابی رسوا کننده برایشان مقرر میکنه. این آیت از یک طرف میگه که مخالفت از حدود شرعی عام است. حدود دو قسم است. یکی حدود و نموسته، جزاهایی که الله در مقابل جنایات مقرر کرده. مثلا حد قتل قصاص است، حد زنا سنگسار یا دور زدن است، حد شرابخوری بگوی دور زدن است، حد قذف دور زدن است، حد مال چی است؟ قطع کردن دست است. الله تبارک و تعالی در مقابل این جنایات حد مقرر کرده. امو جزاها را هم به نام حد یاد میکنه در شریعت اسلامی، لیکن حد دیگه اطلاقش بالای تمام احکام الله تبارک و تعالی است. تمام احکام الله تبارک و تعالی که ثابت، تمام احکام الله که ثابت به قرآن و حدیث صحیح باشه، ایران به نام حدود الله یاد میکنه. چرا؟ احکام چرا حدود میگه؟ حد میگه اندازه را. حدود به خاطر حدود میگه که یام اندازه شده، یعنی مقدار مشخص داره، امو وقتش یا کیفیتش یا هر چیزش که هسته او مشخص است. در او باید تغییر کسی نبیاره. چرا؟ به خاطر که اگر او را تو تغییر میاری، در حقیقت خود برابر شارع میسازی. از طرف شارع حکم مقرر شده بود، تو میگیری در او تغییرات میاری. از امو خاطر احکام الهی را تعبیر به حدود میکنه. چرا؟ اندازه شکی مانده الله. به طور مثال نماز صبح 4 رکعت نماز است، 2 رکعت فرض و 2 رکعت سنت. این حد است. دینی وقت خوانده میشه، با اینی کیفیت خوانده میشه و اینی مقدار است. اینی را به نام حد یاد میکنه. نمیتونیم ما این را 1 رکعت بخوانیم و نمیتونیم 4 یا 3 یا زائد بخوانیم. 2 رکعت فرض تغییر داده نمیتونیم. نمیتونیم این را قبل از طلوع صبح بخوانیم، چرا که حد مقرر کرده الله برش وقت خاص کرده. نمیتونیم ما کیفیتش تغییر بدیم، روی طرف قبله نمیکنیم، طرف دروازه مسجد میکنیم در اینجا. نمیتونیم ما سبحان ربی العظیم در قیام بخوانیم و الحمدلله را در رکوع بخوانیم. نمیتونیم ما سجده را پیش از رکوع بکنیم. نمیتونیم که ما قاعده را هیچ نکنیم، در آخر فقط استاده سلام بگردانیم. کیفیت تغییر داده نمیتونیم. و اینمی معنا و مقصد قبول کردن چیست؟ محمد رسول الله، که کدام کیفیت در عبادت پیغمبر تشریح کرده، یک چیزیش او طرف ای طرف کردن نمیتونی، تغییر داده نمیتونی. چرا؟ یا حدود الله است. از همون خاطر علامه آلوسی رحمت الله علیه صاحب تفسیر روح المعانی بعد از اینکه خیلی بحث قوی کرده در این مورد، در مورد او امرا
او پاچاهایی که قوانین اسلامی را نعوذ بالله اوسو کرده در جایش قانون دیگر را گذاشته و گفته که این قانون اسلام مطابق عقل نیست یا مطابق این زمان سازگار نیست. این قانون جدیدی ما خیلی خوب است، مطلقاً با کفر از او بالکل فتوا داده که کافر است. اگر کسی امی قانون اینطور بگوید که این قانون خو صحیح است قبول داریم لیکن در حال ما مناسب نیست، ما امروز تقاضای دیگر چیز است، باز میگه نعوذ بالله این آدم حدود الله را تغییر داده، این آدم کافر است. در اینجا در اینمی حکم امو کسای داخل میشه که بدعت میکنن. دین روز الحمدلله تشریع شد، اگر بدعت حقیقی میکنه اگر اضافی میکنه، نو یک چیز پیدا میکنه مسلم میلاد واره که نو پیدا میکنه که در دین وجود نداشت. اینمی هم در جمله یحادون الله و رسوله است، یا مخالفت الله و رسوله میکنه، رسول بیان نکرده برات او تو میگی نه ثواب داره، یا است که اصل شی موجود است خو کیفیتش تغییر میده. دعا موجود است خو تو کیفیتش تغییر دادی، مقتدیای خدا ملزم کرده ای که سنت زود زود بخونه، در جایتان بخونه، یک روزم در خانه نخونه. مولا صاحبام التزام کرده دمی جای خود در جای فرض سنت زود زود میخونه، به خاطر که روی دور بده با امرای مقتدی خود دستار بالا کنه. دعا خو خوب چیز است، عبادت الله است، خو لیکن الله مطلق گفته، پیغمبر به این شکل نکرده. تو گرفتی کیفیت برش جور کردی، کیفیت خاص کردی در پشت سری نماز، باز کیفیت جور کردی که مقتدی و امام اردو دستار بالا کنه. اینی را میگه مخالفت رسول الله. آیا دعا را پیغمبر نمیفهمید؟ نمیدانست که دعا خودش که میگه که عین عبادت است؟ آیا دعای موت خیلی قابل قبول است یا پیغمبر علیه السلام؟ آمین موت خیلی تاثیر داره یا آمین صحابه کرام؟ پس پیغمبر بعد دعا میکرد او صحابه آمین میگفت و برای ما شما در صدها احادیث نقل میشد که پیغمبر اینی کلمات دعا را در دعای خود امرای مقتدیای خود استعمال کرده. کتابای حدیث سعی کنه قبل از سلام دعا آمده که پیغمبر قبل از سلام اینی دعا را گفته، در سجده دعا آمده، در رکوع آمده، در قومه آمده، در جلسه آمده. خو امی علمه بگو اجنا بعالم یک حدیث تو پیدا بکو که بعد از نماز پیغمبر قطعی صحابه کدام دعا را خوانده. دین شناسی گپ یادی نیست که هر کس بگوید ما دین شناختم. شناخت دین برای خود بصیرت میخواه. تا وقتی که این نکته ها را در ذهنت نآوردی که عبادت چی را میگه، اونمو را میگه که شریعت برای ما حدود گذاری کرده، پلوان گذاری کرده، چوکاٹ گذاری کرده. ما از جان خود نمیتونم نه عبادت اضافه کرده میتونم نه در عبادت تغییر آورده میتونم، این کار نمیکنم. این آیت قرآن شامل امی مبتدعین هم است. چرا؟ یا مخالفت رسول الله صلی الله علیه وسلم میکنه، چرا؟ رسول الله را متهم میکنه. قرآن میگه این مردما کوبیتو کما کوبیت الذین من قبلهم. چرا اینطور میگه قرآن؟ که مسلک ذلیل شده مردم سابق عیناً عمل کردی از یارا کردن، اما دینی که در کتابشان بود خودشان تغییر دادن، تحریف کردن، زیاد کردن، کم کردن، کیفیتش تبدیل کردن. یهودیت و نصرانیت خو همونطور نشده، علمایشان گرفتن و خم دین آسمانی بود، یا زیاد کرد یا کم کرد یا کیفیت ها را درش تغییر آورد. امروز امی بدعت عیناً نمونه اونمو تغییر و تبدیل است. در حدیث که بدعت پیغمبر بد گفته. به خاطر چی بد گفته؟ به خاطر ازی که در دین تغییر میاد. چری دین تو میگیری بدل میکنی، تغییر میدی. بدل کرده یا نکرده؟ یک مقتدی بعد از فرض در اینجا تسبیح نمیگه، یاد نداره. شما پرسان کنی یک دفعه امی گپار عملا امی ملا که داد میزنه یک دفعه داد داره یا نه؟ تسبیح کنی که میفهمه یا نه؟ سبحان الله رو سوال کنی که چند دفعه خوانده میشه؟ نه سعی کنی. طریقه پیغمبر را تغییر دادن، نعوذ بالله. پیغمبر عادتش تسبیح خواندن بود، آلیا تسبیح نمیخونه. پیغمبر سنت در خانه میخوند یا در خانه نمیخونه. همینجا پیغمبر قطع صحابه یک جای دعا نمیکرد یا در مقابلش میکنه. سراس الله از احکامی الله تبارک طریقه محبت. نه سعی کنی طریقه پیغمبر را تغییر دادن، نعوذ بالله. پیغمبر عادتش تسبیح خواندن بود، آلیا تسبیح نمیخونه. پیغمبر سنت در خانه میخوند یا در خانه نمیخونه. همینجا پیغمبر قطع صحابه یک جای دعا نمیکرد یا در مقابلش میکنه. سراسر از ابتدا که شروع میکنه در مخالفت پیغمبر تا که نماز ختم نمیشه. مکمل
یک دفعه خویا مراجعه به حدیث پیغمبر بکنن، نه صفت نماز پیغمبر خود بدانن که واقعا کدام گپ است. آیات قرآن خو ما را میگه ان الذين یقینا کسانی که یحادون مخالفت میکنه الله از احکام الله تبارک و تعالی و رسوله از طریق محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم، طریقه پیغمبر مخالفت میکنه. کدام طریقه را که پیغمبر برش وضع کرده؟ از کجا شد اسقاط؟ از کجا شد 3 و 4؟ از کجا شد نوروز؟ از کجا شد نظری چیستا سمنک میگه یا بیبینانک میگه؟ این از کجا شد؟ از خود اختراعات کردیم، کشیدیم رقم نعوذ بالله واهیاته. چیز دیده وطن دیده میشه که بالکل فکرت بیخی ایران بمانه کی از کجا شده و از کجا در کدام کتاب است او چی رقم پیدا شده. هر روز ختم است، جام میده و ملا میده. پیغمبر نمیدانست که قرآن ثواب داره، صحابه نمیدانست، تابعین نمیدانست، در کدام جایش همینطور است. قرآن ما بخونم ثوابش به تو بخشیدم. در یک حدیث پیدا میکنی که قرآن کسی خوانده باشه ثوابش به دیگه کس بخشیده باشه؟ پیدا کنی برای من. در کجاست؟ دین خواست خود جور کردن است. پشت شکم گشته را ایستن هنوز مدح میکنه حاجی صاحب الله خیر، بسیار دیندار آدم است، هر جمعه ختم داره. دینداریش فقط بایسته، خودش قرآن یاد نداره، سری قرآن عمل نمیکنه، مقصد قرآن نمیفهمه، میگه خب دیندار است. ملا صاحب پیسه برش میرسه، 2 پیازه میزنه، کوفته میخوره، دستوبکی در چای، دیگه چی غمش داره. حاجی صاحبام قطش قطی میباشه، ترجمه قرآن نمیره، در ختمه دویده را ایستن، فرضی خدا نمیفهمه. پرسان کنی همین مردمایی که در ختمه میره بگو کلمه معنا کو که میتونن یا نمیتونن. دل آدم بسیار درد میکنه که ملت تا کیه، در کدام حالت روان است. او این علمای ما اینمی رقم هستن، اینمی طور حالت سری مردم آورده، مردم بیچاره را رگم کرده، رای ثواب و عذاب خدا نمیفهمه. چی کنیم چی نکنیم، کدام کار سنت است کدام بدعت است. نه در کل عمر شما کدام بدعت کسی میشناسه؟ هیچ بدعت در افغانستان وجود نداره سایکو، هیچ نیست، هیچ کس نمیفهمه. عوام سوال کنه بگو بدعت چی میگه، کدام کار بدعت است؟ اگه یکیش شناخت نیسته، بیان نکرده، وضاحت نداده که مردم بشناسه که بدعت چی میگه. کوبیتو کما کوبیت الذین ذلیل کرده میشوند، ذلیل کرده شدن، کما کوبیت الذین مثل که ذلیل کرده شده هستند او کسانی که من قبلهم پیش از یا بودن. و قد انزلنا آیات بینات. او چرا اینطور ذلیل میشه؟ به خاطر که الله میگه من نازل کرده بودم احکامی واضح، نه شک استش نه شبهه است، هر چیزش واضح است، مقدار واضح، مکان واضح، زمان واضح، کیفیت واضح. در احکام الله کدام شبهه پیدا میکنی؟ هر چیز واضح است. این میگیره نعوذ بالله زیادت و کمی را دش کرده روسته، مخالفت طریق شرع را. وللکافرین کسایی که منکر است از حدود الله عذاب مهین، عذابی رسوا کننده، عذابی سبک کننده است. یوم یبعثهم الله جمیعا، در روزی که بلند کنه الله امی مخلوقات امی بندگان خود تمامیشه. فینبئهم، پس خبر میده الله تبارک و تعالی بما عملوا، به آن چیزی که در دنیا انجام دادن. کار چی رقم انجام دادی، نماز چی رقم خواندی، به طریقه کی؟ به طریقه بیبی یا بابای یا به طریقه محمد رسول الله. و کدام رقم خواندی؟ امروز ما فخر میکنیم نه نمازی که بیبی برای ما یاد داده بابایم بس امور میخوانم، من این چیزا را یاد ندارم. این گپایی که تو برام میگی من این را یاد ندارم. نمیگی که بابا و بیبی به کدام دلیل چی رقم نماز برام نشان داده بود؟ آیا اون نماز درست است یا نادرست؟ یک دفعه خود تیر کنم کلماتیشه که کلماتی که میخوانم درست است یا نادرست. او این را عار میدانه مردم. شما بار بالله بکنه نصفی مردمه بگاد. یک مولوی صاحب در چیست در موبایل یک کوچی را گیر کرده بود، یک طالب از پیشش سوال میکنه، کلمه را بخوان، گفت الحمدلله رب العالمین. این بالله بکنه اکثری مردم سوال کنه اگر الحمدلله را درست خوند، مولانا نمیتونه خونده، اما که واقعا حرفا را درست ادا کنه، تجویدش خو بگذار و قوانینی که محسن است زیبایی میده او را بگذارم و قوانین ضروری را نمیفهمه، حرف از مخرج ادا کرده نمیتونه. ولغ دوالین میگه غین دال واو الف در یک حرف داده به کدام قسم تلفظ میکنه. اینی حال ماست، اینی حال ماست. او باز در منبر میبریم ان العلماء ورثه الانبیاء گفته رایستیم. او عوام امام فخر، عوام هم خوش است،
عوام چرا قط ما جور نمیه؟ عوام میگه قط ازی سر ما 20 دعای زیادی را یاد میکنه. ما ایره از کجا یاد کنم؟ ایره از کجا ما بفهمم؟ ما از کجا ایره؟ ما یکیش نمیفهم میگه دیگه شه. الله میگه فینبئهم خبر میده یارا بما عملو، به آن چیزی که انجام دادن. الله خبر میده که چی عمل انجام دادی، به طریقه که انجام دادی، کدام کار کردی و به طریقه کی کردی. احصاه الله و نسوه، شمرده الله کلی اعمال و نسوه، مردم فراموش کرده، هیچ ده قصیش نیسته. مردم میگه او چی میگه؟ وضو که گفتم الله لک بخش است، بگو مقصد استاد شو. نه الله از پیشی سوال داره. در کاری دنیای یقین بکن که استاد شو بکنی. خیمه را استاد نکده، چپری جور نکده، انجینر آورده نقشه را سر انجینر ماهر انداخته، بعد از ویتور معمار را پیدا کرده که 100 روپیه اضافه میدی، میگه خشتی تا خیلی درست بچین. رنگ مالا چطور پیدا کردی؟ در یک کاری دنیا تو بلاپسی شدی که برو پشتش بلا هیچ پروا نداره. در کاری دین که برسی نه، مقصد وضو که استاد شو. الله از پیشیت سوال میکنه وضو که استاد شو، وضو که استاد شو. پیغمبر یک صحابی که تنها پایچش پایین است از بجلک سرش پشت 3 مرتبه وضو میکنه، 3 مرتبه وضو میکنه. نماز هم سرش دور نمیده، به خاطری که متوجه شوه که تو در نماز می باید اینمی رقم که وضوی چی رقم است، نمازی چی. تو آمدی همیتور استاد شدی پایچایت سه نکدی. یک صحابی که قومه و جلسه را نمیکنه 3 مرتبه او را پس دور داده که نماز بخوانه. و خواهم به الله وضو کده بود استاد شده بود روی در قبله. پیغمبر چرا دور میده؟ مؤمن هستی، تو مکلف هستی، الله از تو مطالبه میکنه چی رقم نمازه، چی رقم روزه را. هواییست. والله علی کل شیء شهید، الله تبارک و تعالی بالای تمام چیزا شاهد و حاضر است. الله هر چیزا میبینه، مشاهده میکنه. نگو که نماز خواندم او الله دید یا ندید. از اول که تو استاد میشی نماز چی رقم میخوانی، برای کی میخوانی، چی نیت داری، چی اراده داری، چی تلفظ میکنی، الله خو میدانه. الم تر ان الله یعلم ما فی السماوات. بله، منافقین بسیار مجلسای پنهان داشتن. مجلسای پنهان 2 ضرر داشت. یکی خویی بود، همیشه ای کار منافقین است که بنگی بر الله در مقابله در میدان نمی آیند، امی کارشان است و همیشه پنهان مجلس ها میکنه. الله تبارک و تعالی رد میکنه که ای مردم به کدام وجه شما پنهان مجلس ها میکنی؟ الله شما را نمیبینه؟ چطور شده میتونه که تو بری مجلس علیه دعوت دین مجلس جور بکنی؟ الله تو را نمیبینه. امروز در مقابل نشر اشاعت عقیده توحید الله، در مقابل ترجمه قرآن کریم، مردم مجلس و میتینگ میکنه که چی رقم ایره مانع شویم، چی رقم بند کنیم، چی رقم دسیسه بسازیم، یک راه را جور کنیم که یارا متهم به گپ بسازیم. اینمی میتینگ هاست. دوم طرف مؤمنا را در غم منداختن. چرا؟ به خاطر که میدیدن حالات خراب بود، حالات ناگوار بود. وقتی میدیدن مؤمنا که هر روز مجلس است، شوراست، مؤمنا خفه میشدن که البته علیه ما کدام تصمیمی خیلی قوی میگیرن. الله تبارک و تعالی بیان میکنه. الم تر، تو نمیبینی پیغمبر علیه السلام یا شنونده، ان الله که یقینا الله تبارک و تعالی یعلم میدانه ما آن چیزی را فی السماوات و ما فی الارض که در آسمان هاست و آن چیزی که در زمین است. یهود و منافقین در مدینه منوره گوشکانی میکردن، بسیار شریر بودن امی یهود. رقم یعنی اینطور کار انجام میداد که حتما مؤمن واقعی خفه شوه او دلش درد بکنه. حالی همینطور است در مقابل موحدین که امی مبتدعین یک جای میشه، امی که ببینه چشمک میکنه که هموست، اشپیلاک میکنه، باز اینطور میکنه، اشاره میکنه. همینطور است یا نیست؟ او گوی نبامه خود پسپسک به تو سی میکنه، پسپسک کده رایسته به خاطری که تو را در غم بندازه. الله میفرماید که کلش به الله معلوم است. ما یکون من نجوا ثلاثه، نیست کدام بیانی رازه که مردم میکنن. نجوا گپی خود پنهان گفتن، نیست من نجوا بیان کردنی رازها. ثلاثه از 3 نفر الا هو رابعهم، مگر الله چهارمیش است.
هر گپی که تو میزنی الله قطعت است. ولا خمسة نه 5 نفر الله و سادسهم مگر الله ششم است. ولا ادنا نیست کم من ذالک از این عدد. ولا اکثر نزیات از این عدد. الا هو معهم مگر الله امرایشان است. اینجا مراد از معیت علم و قدرت است. الله سری عرش است لیکن به علم قدرت خود قطعی توست. هیچ چیز از الله پوشیده نیست. خب اینما کانو هر جایی که مردم باشه ثم ینبئهم بلی دی دنیا خو هرچی کدن الله میگه باز خبر میده الله یا رب ما به آن چیزی که عملو انجام دادن یوم القیامت در روز قیامت برشان خبر میده. چی میکرده؟ مشوره تان برای چی بود؟ چی هدف داشته؟ ما پیشم براتان گفته بودم اگر کسایی در مقابل ما به این نیت که واقعا منظورشان خدمت دین باشه، منظورشان نیتشان خدمت دین باشه، یعنی حسد نداشته باشه، عناد و ضد و تعصب نداشته باشه، به می رقم اگر در مقابل ما مشوره میکنه نوش جانش من دعا برش میکنم که غیرت سری دین خود میکنه. خب لیکن اگر دین مقصدت نیست، منظور دیگه عناد و تعصب و ضد است، باز دیگه تو از الله کی خلاص شده میتونی؟ چرا این عقیده را نداری که الله کدام ذات است؟ ان الله یقینا الله تبارک و تعالی بكل شیء علیم، به تمام چیزا علم داره. همه چیز نیت، اراده، تصمیم، کار، روزگاری تمام کامل الله میدانه. تا که خدا پټ کنی؟ الم تر الی الذین نهوا عن النجوا، این مردما چقدر بدبخت هستند. قرآن منع کرد که نجوا نشوه لیکن بعضی مردم شروع میکنه، باز همون نجوا را میکنه، با ضد تو همون کار را میکنه. ضد تو را میفهمی؟ ضد تو یک تا از دوستا میای باز در پالویت استاد میشه، باز یک دفعه خدا خوب معرفی کرده که من موحد هستم، باز رفع الیدین نمیکنه، باز آمین به جهر نمیگه، در ضد تو که تو خفه شوی این کارا را میکنه. حالی هم همینطور مردم ها هستن. برادر هر عملی نیکی میکنی برای کی میکنی؟ برای خود میکنی، برای ما خود نمیکنی. اگر عمل به سنت رسول الله صلی الله علیه و به خاطر ما میکنی هیچ ثواب نداره. چرا؟ عبادت شرط اولش اخلاص است. به خاطر کی باشه؟ بعد به خاطر الله باشه، به خاطر الله هر عمل انجام بده، به این خاطر نه. لیکن خاصیت منافقین و یهودی است برای از اینکه تو غمگین شوی امو کاری را در پیش رویت میکنه که تو بد میبری، که تو را خوش نداری، اونو کار را در پیش رویت میکنه. الم تر الی الذین، 4 آل عمل مفسدین، 4 فساد اینجا الله برای ما بیان میکنه. یکی الله منع کرد که گوشه‌کنی نکنی یا باز گوشه‌کنی شروع میکنه، نعوذ بالله. یا است که مشوره برای کارهای ناجایز میکنه، این 2 فسادش. 3م فسادش است خدا باز از گناه پاک میدانه، میگه ما هیچ گناه نکردیم. بسم الله الرحمن الرحیم. 4میشم نعوذ بالله که در حقوق الله چی هست؟ سلام به طریق سنت برات نمیندازه. دموم که سلام میندازه یهود میتونه میکرد. پیغمبر اسلام میامد میگفت السلام علیک، السلام علیک یعنی مرگ سرت باشه. نعوذ بالله کلمات غلط استعمال میکنه، مقصد غلط میگیره. پشت سر این قرآن برای ما بیان میکنه. الم تر الی الذین، تو نمیبینی پیغمبر علیه السلام یا شنونده به سوی کسانی که نهو منع کرده شدن عن النجوا، از اینکه پټ پنهان مشوره کنن، راز بگویند در بین خود، ثم یعودون، باز میگردن لما، برای آن چیزی که نهو منع کرده شدن عنه از او، باز آنمو کار کرده رئیس. و یتناجون بالاثم، یا مناجی میشن، پنهان میشه، یک طرف میشه، بالاثم، به گناه کردن. اینجا مراد اسم در حق الله تبارک و تعالی تجاوز کردن، مثل شرک و نعوذ بالله دروغی گپا میگه. والعدوان، او یا مشوره پټ مشوره میکنن در بین خود به عدوان، یعنی حقوق بنده ها را که به حقوق بنده ها تعلق داره تجاوز میکنن. مثل چی واره؟ ظلم میکنه
منسوبی ظلم چی میکنن؟ طرح میکنن و همچنان تهمت میلگانند، غیبت میکنن، نعوذ بالله، غصب میکنن مال کسی را و معصیت الرسول بخلاف پیغمبر صلی الله علیه وسلم، یعنی نافرمانی پیغمبر علیه الصلاه و السلام، یا ما بین خود مشوره میکنه پنهان. معصیت رسول یعنی از راه پیغمبر، از طریقه پیغمبر تلاش میکنه چی رقم بکنیم، در حق پیغمبر که هر چیز تعلق داشته باشه او را معصیت رسول میگه. اگه او بیادبی پیغمبر باشه، اگه او رسم و رواجا را رونق میده در مقابل سنت رسول الله، این گپالی خیلی زیاد است. مرده شده، مدیرای شیطان وقت خود در مردهدار رسانده، تو برش میگی که طریقه سنتی نیست، او را سعی میکنی که او را وادار کده با چی انجام دادن رسومات. این همی مردم است که قرآن میگه که و یتناجون بالاثم والعدوان. این مردم فقط پت نشستنشان برای اینمیست که گناه بکنن، حق مردم تلف بکنن او چی نافرمانی پیغمبره. دایی کار دینمی کار ارسیش است، گناه میکنه یعنی حق الله را، حق الله در مقابل یتیم گفته که مالش خورده نشه، ولی که نمی مردم میره مال یتیم چی می حق سر تجاوز میکنه، اون مال یتیم خود میخوره. او معصیت رسول به خاطر که به طریقه پیغمبر همی خیرات نمیکنه. خیرات پیغمبر امر کرده، الله امر کرده، لیکن به این کیفیت نه که ما و تو و فلان جمع شویم او اونجا لقمه زده بریم و نامشام خیرات بگذاریم. این میمانی است. میمانی و خیرات با هم فرق میشه. خیرات تو نمو کسی چیزی است که به مستحق داده میشه، واقعا حق داره. و اذا جاءوك حيوك، وقتی که میاد بر پیش تو، اینی علامات ازیاست نعوذ بالله. وقتی که میاد برای تو حيوك یا تحیت پیش میکنن، سوغات پیش میکنن، بما به او طریقه لم یحییک به الله، که تعلیم نداده الله تبارک و تعالی به او طریقه. السلام علیک میگه پیغمبر علیه السلام، میگفت علیک. عایشه رضی الله عنها میگه که یا رسول الله چرا ما را جواب دادی و علیک؟ و خو اینطور گفتن السلام علیک. گفت من بهش گفتم دیگه و علیک بالای تو باشه و علیک. و این سیکو در سلام خودم نعوذ بالله. منظورشان چیست؟ بیادبی پیغمبر گناه نمیشماره، خدا خوش میکنه که برو کاری خدا کردیم، اینجا فکرتان باشه. اینجا دو گناه کردن، یک گناه نعوذ بالله که همون کلمات غلط استعمال کردن، دوم گناه یکی با طریق استهزاء کی پیغمبر نمیفهمه، ما که هر چی سرش میکنیم. این پیغمبر نعوذ بالله مردم که میگه لولوس هیچ نمیفهمه، در مقابل پیغمبری تو سخنا را میگفت. آدم در مقابل حق پرستا همچنان کارا را مردم میکنه، باز میگه کاری خود سرش اجرا کردم دیگه هر چی که میشه. اطوری نباشه. و یقولون فی انفسهم، میگوین یعنی ای بیادبی را گناه نمیدانه. چی میگن؟ میگوین فی انفسهم، در دلای خود میگه لولا یعذبنا الله، اگر ما گناه کردیم پس چرا ما را الله عذاب نمیده بما نقول، به او گفتارایی که به او گفتارای سختی که ما میگیم. امروز هم مردم هم میتونه استدلال میکنه ما خود بسیار بدی از او را بیان کردیم، اگر یا حق باشه چرا الله ما را عذاب نمیده؟ الله جواب میگه که عذاب خود جهنم است. در دنیا الله براتان اختیار داده که تو باش امتحان کرده شوی که کدام امر میپذیری نمیپذیری، کدام بنده هوا و هوس است یا از فرامین الله است. حسبهم جهنم، و کافیس برشان، بس است برشان جهنم، یصلونها که داخل میشه در جهنم، فبئس المصیر، خیلی بد جای بازگشت است می جهنم. یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده، اشاره میکنه تقاضای ایمان انجام دادن اعمال بعدی نیست. ایمان تقاضا میکنه که کارا را انجام نده. کدام کارا را؟ اذا تناجیتم، زمانی که شما گوشه میشه، یعنی یک چیستا دو نفر یک جا میشه، فلا تتناجوا بالاثم، شما تناجی پت گپ زدن، در اصطلاح عوامکی ما شکشکک کردن، گوشکانی کردن. پس شما گوشکانی نکنه، شکشکک نکنه، بالاثم، به گناه، و العدوان، به تجاوز، و معصیت الرسول، به نافرمانی طریقه پیغمبر، سنت پیغمبر. چی کنیم خیر؟ و تناجوا بالبر و التقوی، شما پنهان مشوره کنه بالبر، به انجام دادن کارهای نیک که در شریعت اسلامی در مورد از او فرمان موجود باشه. بر امور میگه که در قرآن و حدیث ثابت شده باشه. و التقوی، در مورد او اعمالی که ذریعه تقوی میشه، ذریعه وقایه مردم میشه، دین اسلام میشه، در اون طور مورد ما بین خود مشوره کنه و پرت سخن بگویه.
چرا بعضی امور پیشرفت و ترقی اسلام بدون مشوره پنهانی نمیشه، علنی گفتن نمیتانی. از همون خاطر است که ما مکلف بایستیم که در مورد ترقی و پیشرفت دین خود چی کارایی را انجام بدیم، چی اقدامی بکنیم. مثلا امی عقیده مهمترین چیز است در زندگی کل مردم ما. چه قسم میتونیم این عقیده را به کدام دستور، به کدام سیستم ایرا اشاعت بدیم؟ والا فلانی خیلی زد است، خیر است تو بیگاه میمانی جور کو، امون نفر طلب بکو، من ناگهان میایم، باز اونجا سوالا را شروع کو. چرا که او در حق تو بسیار بدگمانی ها داره، نمیفهمه، دلایل نشونیده. میمانم او کرده ای، حالی تو سوالا را برش پیش کو که گفته شوه بالکل باز یک دفعه مغزش اعلا میشه. الحمدلله اینطوری موارد ما بسیار داریم. اینطور مردمای زد که بیخی برای ما دو دشنام داده، وقتی در مجلس آمده گپا را شنیده دیگه عذرخواهی خود پیش کرده که معاف کن مرا که ما در حق تو ظلم کرده. چرا که اینی گپا را گفته. اینی را میگه مشوره کردن پنهان. راه پیشرفت دینتانه با کدام سیستم پیش میبریم، رازی تا به کسی افشا نکو. در این مورد الله ما را نمیگیره. چرا؟ به خاطر که دین ترقی پیدا بکنه به اونمون نظمی که از همون خاطر در مورد آن چیزی که عمل برس، یعنی عمل نیک است او بل عمل تقوا است که مردم وقایه میکنه، یا سبب میشه به این که مردم سر دین عمل میکنه و خود نگاه میکنه از مخالفت طریقه های پیغمبر و از عذاب الله. دو مورد پنهان سخن کردن بسیار خوب گپ است. واتقوا الله الذی، چرا پنهان سخن کردن؟ اگر چند نفری معتمد باشه که هم فکر است، البته فکرتان باشه، قطعی کسی که معامله میکنه دو نظره نباشه که دلت در یک جای باشه و زبان در دیگر جای باشه. این یاد داشته باشه. پیش الله چقدر آیاتای تاکید کرد که برای من خود دوست معرفی کردی، امو رقم بعد دوست باشی، باز بدگمانی ها نباشه. چرا؟ یک دوست سری دیگه دوست اعتماد میکنن، نشوه که انجامی از او را در پولی چرخی بکشانی. اینطوری گپا را نکن، باز از تو کده منافقی درجه اول دیگه نیست. چرا؟ به خاطری که او سرت اعتماد به دین کرده او تو نعوذ بالله خیانت به دین در مقابلش میکنی، باز دیگه چی باقی ماند؟ از همون خاطر یک تعداد برادران و خواهرها زمانی که محبت میکنی به خاطر رضای الله، نکشانه این محبتتان به بدگمانی ها، نعوذ بالله که اینطور است اینطور است. این گپا را نکنی. منظورتان اگر واقعا خدمت دین است، باز دیگه دو دلگی دو پیدا نشوه. اینطور نشوه که تو باز نعوذ بالله از این چیستا غلط استفاده بکنی و یک دوست خدا شرمنده و رسوا بسازی. اتقوا الله الذی الیه تحشرون. این اسلوب قرآن کریم است. در دنیا که کدام قانون مانده میشه و بعد از این مردم مکلف به پابندی و اجرای از او میکنه، پشت سرش جریمه را میمانه، بند میمانه، در زندان انداختنه، پلیس مقرر میکنه که تا مردم قوانین رعایت بکنه. در نظام مقدس اسلامی گپا نیست. نه ضرورت به پلیس است و نه ضرورت به جریمه و تهدید است. قرآن برات یک کلمه میگه واتقوا الله، از الله تبارک و تعالی بترسید. چرا؟ این اموری است که به نیت تعلق داره، پنهان انجام داده میشه. ما سری تو اعتماد کردیم، خب ریشی خوب داری، نمازی خوب خواندی، ختمه کلی مراسم انجام داده، اعتماد سرت کردیم، او تو نعوذ بالله جاسوسی بگوی یک نفری غرب میبروی دیگه. اینجا الله برات میگه که واتقوا الله، از الله بترس. اگر کسی از حالات خرابت خبر نداره، الله خبر داره. الذی، کدام الله؟ کدام الله؟ الذی، اموزاتی که الیه خاص بسوی از او تحشرون، شما جمع کرده میشه. این کار که یه مسلمان برای اسلامی تو چقدر اعتماد کرده بود، چقدر تو را دوست پنداشته بود، او تو در مقابلش چی کردی؟ پیش الله رفته نیستی یا نه؟ واقعا که همین تسلی بزرگ است. انما النجوا من الشیطان، یقینا این نجوای مذموم، گپا مشوره کردن پنهان، من الشیطان، از طرف شیطان است. اینجا مشوره کردن مذموم و بد است. چرا؟ به خاطری که نجوایی که خوب باشه او بالکل درست است. پیش ما تیر کرده بودیم او در حدیث مسلم رحمت الله علیه آمده که شما دو نفر گوشکانی نکنید در صورتی که نفر سوم اونجا موجود باشه که او فکر میکنه در حق ما چیزی گپ میزنه، خصوصا که باز شما هر دو خندم میکنه. چرا که او احساس میکنه که در حق ما این گپا را میزنه. نجوا، مشوره پنهان، این گاهی برای چیستا پیشرفت امور است. امر بالمعروف است، اصلاح در بین مردم است، یا امر به صدقه است. اونجا پیش ما و شما تیر کرده بودیم که چیستا
لا خیر فی کثیر من نجوا الا من امر بگه بصدقه او چیستا او معروف او اصلاح بین الناس. اتر نجواها، اتر مجلسای پنهان و بالکل مفید است و ممدوح است و الله امر کرده او ضرورت برش است، خصوصا در بعض اوقات در شرایط فعلی ما بسیار ضرورت است که مردمای متعهد، امو کسایی که واقعا متزلزل نمیشه، از خونی خود تیر میشه، جان خود تیر میشه، با رسیدن هدف خود مبارزه میکنه، به این طور مردم بسیار ضرورت است. اگر یک حلقه درس هم شروع میکنه به همچون مردم ضرورت است که مردم متعهد قطعت باشه، تو را در نصف راه الا نکنه، واقعا این اهمیت بده، امی کاری تو را، امی عمل کردی تو را اهمیت بده. او از همه چیزی خود تیر شوه، وقتی خود بده برد، مالی خود مصرف کنه، جانی خود فدا کنه، اونو وقت باز تو میتونی در راه دعوتت کامیاب شوی. قرآن امونه برای ما میگه. امروز در این گپا خیلی نیاز است، چرا که بی‌اعتمادی فضایش اینقدر زیاد شده، وسیع شده که هیچ کس باور نمیکنی. خب لیکن الله میگه انما النجوا من الشیطان، پنهان مشوره کردن که او مذموم است از جانب شیطان است. چرا این کارا را میکنه؟ لیحزن الذین آمنوا، که غمگین بسازه او کسانی را که آمنو، که ایمان آورده. بس هر روز میبینی میتینگ است، ناتو این ترکت، امریکا قطعی، شوروی نشست علیه مسلمانا یک دم که این نیروها با هم یک جا میشه ولا بسیار خطر پیدا میشه. قرآن برای ما دستور میده گاهی که گپا تا بالا میشود مورال شما ضعیف نشود. چرا؟ شما مؤمن است که عقیده داره. ولیس بضارهم شیئا، نیست ضرر رساننده، زیان رساننده شیئا، هیچ چیزی را، ولو که میتنگاو سازش ها میکنه. الحمدلله در مقابل ما رقم اولا بر ما میاد. با دوستای ما زنگ زده میشه موریس بندی شد، الا موریس اینطور شده، بس صدها مرتبه بر ما زنگ زده شده موریس کجاستی؟ من خانه هستم. کجا؟ همین تو تعجب میکنه. خانه گفت اینجا خو آمدن، گفتن که والا دست و پایش بسته کردن، داغ شده بی داغسن برد شد. خب کسی قصه کرد که چیسته؟ دمی افتادن ماز چی؟ میگه ای طور شده که شله شده، هیچ وجودش چی نمانده، بیخی ای طور شده. این مردمای هستن که غمگین میسازه کی را؟ مؤمن ها را. اما کسی که مؤمن است او به این حوادث، به این گپا قطعا مورال خود از دست نمیده، همت خود از دست نمیده. هر چیزی که است از جانب کیست؟ الله جل جلاله است. از خاطر الله میگه ولیس بضارهم، نیست ضرر رساننده یاره شیئا ای چیز، الا باذن الله، مگر به حکم و تقدیر کی؟ بس هر چیزی که از جانب الله است دیگه ما خو میپذیریم، هر رقم کی باشه. وعلى الله آلیخو وعلى الله فلیتوکل المؤمنون. چی دستوری بزرگ است؟ بله بعضی اوقات انسان بسیار مایوس میبینه، خدا تنها میباشی، مردما رقم مذاق میکنه، خنده میکنه سرت، مشوره میکنه، دسیسه میکنه، تو ایران مانده ای، چی کنم؟ قرآن چقدر برای ما دروازه امید باز میکنه. چی میگه؟ وعلى الله، خاص بالای الله تبارک و تعالی، فلیتوکل المؤمنون، باید اعتماد بکنه کسی که ایمان داره. تقاضای ایمان است که اعتمادت سری کی باشه؟ سری الله. بله تدابیری ظاهری را بگی، ایرم الله برات امر کرده، اما اعتماد سرش نکو. مؤثر کیست؟ مؤثر حقیقی الله تبارک و تعالی است. یا ایها الذین آمنو، ای کسانی که ایمان آورده، آلی از ادب از مجلس فایده غلط کسی نورداره. مشرکین که دیدن، منافقین که دیدن، یهود که دیدن مجلس پیغمبر علیه السلام بسیار تاثیرگذار بود او خیر و منفعت از خیلی زیاد بود. چرا؟ هر لحظه مجلس پیغمبر واقعا که طلا بود. طلا کسی که میدانست امی دشمنای اسلام، امی منافقین و یهود نمیخواستن امی لحظات مجلس پیغمبر مفید تمام شوه. از او خاطر می آمدن در پیش پیغمبر علیه السلام سوالای دور ناحق میکردن، او گپای دیگره، تا که پیغمبر مصروف بسازه. اما موقع برای پورا کردن ضرورت و سوال صحابه پیدا نشوه، ام وقت کی را پیغمبر ازای کنه و هم در سر برای پیغمبر شوه. امروز هم همینطور منافقین وجود داره، کسایی را که میفهمه که اینیا خیلی مهم هستند، هر لحظه شان بسیار اهمیت داره و دیگه در سوالای غلط تو را چی میسازه؟ مصروف میسازه. برای من اینطور تلفن میاد، ما اکثر چی نمیکنم، جواب نمیگم. مسلکی سوال کنه مادری موسی علیه السلام چی نام داشت؟ آیا آدم علیه السلام اولادش
چیست چند اولاد آورده بود، در چند شکم چند اولاد آورده، چی کنیم شد؟ برای ما دیگه گپا چیست؟ از مسائل ضروری دین شما پرسان کنه. این سوالا را گاهی جواب نگوه قطعا، ولو که جواب یادم داشته باشه، ضرورت دینی نیست خود در این مصروف نسازه. باز این طور است با 10 مرتبه نه که به 100 مرتبه برای ما پرزه رسیده که چیست؟ یک چیز است که از روز کده سفید است و شو کده تاریک است و که ما چون مرد چند دفعه استعمال میکنه و زن چند دفعه است در قرآن ذکر است. چی کنیم شد؟ ما با این ننشستیم که معماها را جواب گفته رای بدیم، مردم بیکار باشیم فقط تمام روز چرت بزنیم که معمای تو را چیستان چیست. ما مردم چیستان چیست نیست. من تعجب میکنم که همین برادرای ما برای ما در تلفن زنگ میزنه، پیام روان میکنه و از این سوال میکنه، همین قدر نمیدانه که چیستان چیست. ما چی کنیم؟ این برای ما چه منفعت داره؟ چی گپ است در این مورد؟ این ضیاع وقت است، ما را نمیگذاره که خدمت بکنیم. از همون خاطر برای ما این قدر پیشنهاد مناظره میشه که پرسان نکن. هر جا که برادری ما قطعی کسی نظام میکنه دیستی باز وقت برش آماده شده که بله مناظره میکنیم، پس زنگ میزنه که اینم فلانی برات قطعی مناظره میکنه. اینطور نکنی شما که در هر جای مخالفت پیدا کنی مناظره برای خود شرایط داره. بگو واقعا مناظره میکنی یا نه؟ مناظره اینطور نیست که 2 نفر بشینه به سطح حکومت رسمی در تلویزیون نفری ثالث موجود باشه، بعد از او شرایط گذاشته شوه که هر کس باید امو خط مشهره تعقیب باید بکنه. اینطور نشوه به هر کس، اگر کس مدرسه رم خوانده اگر نخواندم در مناظره تیار است، مولوی صاحب در قطعی میشین یا نه؟ هر کس قابل مناظره نیست. کسی که دلیل داره یا کمی توان مناظره را داره اینی گپا را بکنه. منظوری از او چیسته؟ این گپا را به این خاطر میگه که یارا در تشویش بندازه، تو را مصروف بسازه به او گپ، از خدمت تو را چی میکنه؟ بگوی منصرف میکنه. در مورد پیغمبر علیه السلام متنوع تصمیمات در این مورد گرفته شده بود. الله تبارک و تعالی عالی برای ما بیان میکنه آداب مجلس. یکی از جمله آداب مجلس تو خو شیخ عبدالکریم صاحب مکی در روزی که در کابل آمدیم که ترجمه قرآن شروع کردیم، ام یک ترجمه از این خالی نیست، امیال یک نفر پیدا شد او اینجا بیا مسجد جای نمیشه. شیخ صاحب عبدالکریم بگیم که شیخ صاحب اگر تو بیرون بری عالی نپونده که قاشایش اینی تو انداخته شد که مرا چرا گفت که بیرون برای نه، تو خود صدها مرتبه ترجمه را شنیده ای، گپا را میدانی. بان که یک برادر مسلمان دیگه ما با تاسف که اینمی ادب خصوصا در برادرای موحد ما وجود نداره. از مسجد ما گرفته تا آخری را و این را شکایت میکنم. بچه خورده میبینی که در صف همینطور استاد است و برادر خود نفری کلان پشتی سرت آمد سعیسته که صف تو استاده شده میتونی، اما احترام کلان در حدیث است. اینجا ثواب ترک میکنی برای ثواب، این هم ثواب برات نیت کرده بودی، اراده کرده بودی، الله برات ثواب میده. باز عزتمندی را تو که دیگه کس جای میدی برای جای خود، برای چی میدی؟ که پیغمبر امر کرده من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا. کلان عزت کو. میمانه کسی که معلوماتی زیاد نداره تو مجلس باید جای بده. از این آیت قرآن معلوم میشه که صحابه چقدر محبت و میل و رغبت در مجلس پیغمبر داشت. مجلس پیغمبری تو رادی نبود، پر بود همیشه. از همون خاطر نفر که از بیرون می آمد جای پیدا نمیشد. الله مجلس ما و شما را همون رقم بسازه. پیغمبر علیه السلام آلی مجبور بود که به کسی بگوید که تو بخیز، آلی دیگه پوندیدن نباشه. الله دروازه که از او کینه پیدا میشه، عداوت پیدا میشه، خفگان پیدا میشه، او دروازه ها را بند کرد. به صاحب مجلس، به رئیس مجلس اجازه داد که کسی را امر بخیستن بکنی باید بخیزه. نه تنها پیغمبر علیه السلام خوش شخصیتی است که اگر تو را میگه نماز بخوان نماز بخوان، جهاد برو، هر امری که میکنه، چون که پیغمبر از نفس خود نمیکنه، از امو خاطر چیسته همه گپایش پذیرفته میشه. پیش تیر کردیم زینب رضی الله عنها نمیخواست نکاح با زید رضی الله عنه کنه. چرا؟ او نامی غلام آزاد شده سرش برش گفته میشد و مقام و منزلت قومیتی از او تقاضا میکرد که بسیار چیسته بلند است مقامش. لیکن وقتی که گفت که پیغمبر علیه السلام امر کرده، باز دیگه و ما کان لمؤمن ولا مؤمنه، بگوی چیسته نیست برای مرد مؤمن و زن مؤمن ان یکون لهم الخیاره، که برای ازوا اختیار باشه. بعد از اینکه کیسته امر الله و رسول شوه، بعد از او باز اختیار نیست. در مجلس پیغمبر علیه السلام این گپا بسیار واقع میشد. مجلس های ما و شما ما
ما خوب پیمانه رسیدن نمیتونیم، نه مجلس های ما پر است، خود نه ادب مجلس امیر رعایت میکنه. یک آدم میاد هر کس که بیگانه دیدی به کمال محبت السلام علیکم و رحمت الله، لااقل یک مصافحه خیلی خوب، چقدر خوب. تاسف در اینجاست که ما یک تعداد حتی خواهرای ما، کسایی که عمر قط ما تیر کرده و بجای از اینکه دیگار یک کمی نوازش بده، استقبال کنه، از ترحم و محبت کار بگیره، که یا کسانی هستند که تعالی را از اینمی نعمتهای بزرگ محروم بود او را جا بده، دیگه هم سرش خود بسازه که ما چیستم سابقه دار هستم. اینطوری گپ نباشه. دین اینمی را برای ما یاد میده. ما باید دلسوز باشیم به خاطر دین خود، به خاطر رضای الله. سری هر کس دلسوزی به کار است، ترحم به کار است. این آداب مجلس است ولی بسیار مهم است، بسیار مهم است. یک آدم بیگانه بیا که شما را ببینه جای برش نده، او بر خدا پیش میکنه، تو خدا قید کرده رویستی. نه، او میگه که او برادر این مجلس قرآن است یا خودش ادب یاد نگرفته، ما چی یاد بگیرم؟ برو بقی بدر برو. چقدر آداب مهم است و برای ما و شما ضرور است. این آداب باید همیشه مراعات کنیم. یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده، اشاره میکنه که اما اموری که ما بعد میاد تقاضای ایمان است. اذا قیل لکم، وقتی که براتون گفته میشه تفسحوا فی المجالس، تفسحوا فراخ بشینه. فراخی نه که چهار تخته بشی دیگه، نه، خدا جمع جمع کو که جای زیاد نگیری. فی المجالس، در مجلس ها. اینجا مراد از مجلس عام مجلس است، مجلس وعظ و تقریر است، ترجمه قرآن کریم است، و مجلس خطبه جمعه است، مشوره است، مجلس مشوره است. عالی. فافسحوا یفسح الله لکم، فراخی بیاره شما در مجلستان، تنگ نظری نکنه که جای کلان بگیری به دیگه کس موقع نمیدی. یفسح الله لکم، فراخی میاره الله تبارک و تعالی لکم، برای شما. در کدام جای قید الله نمانده، معلوم میشه الله برات فراخی میاره، هم در دنیا هم در آخرت. طالب العلم استی، شاگرد استی، دیگه کس آمد حالی در درس میشینه، خب موقع و جای برش بده. بلکه پسان که از تو سوال میکنه که اینی قدر درس از ما تیر شده، امی در چی رقم است، تو باید برش بگویی. الله در علمت وسعت میاره. تنگ نظر نباش، بخیل نباش. الله برات نصیب کرده، او بری تو محتاج شده. امور رقم که الله قطت احسان کرده، تو قطی مردم احسان بکن، تو امرای مردم احسان بکن. قرآن همینطور میگه. چقدر پاداش بزرگ است. الله قید نمان. یفسح الله لکم، الله فراخی میاره برای شما، هم در دنیا و هم در آخرت. در تمام امور نمیطور حالت به خود اختیار کن. و اذا قیل انشزوا، وقتی که گفته میشه بخیزه، فانشزوا، بخیزه. یرفع الله الذین آمنوا منکم، بلند کرده الله تبارک و تعالی و کسانی را که ایمان آورده منکم از شما، والذین اوتوا العلم. دو توجیه است. یک توجیهش والذین، بلند کرده مرتبه و کسانی را اوتوا العلم، که داده شده برشان علم. چی بلند کرده؟ درجات، مراتب. یعنی مطلق ایمان خود تقاضا میکنه که با یک قابل احترام، اکرام، عزت است. باز خصوصا که کسی را الله علم داده، اشاره به این میکنه که در مجلس مردم تفاوت داره. اینطور نیست عالم قطعی دیگه کس برابر نکو. اینجا از او خاطر ابن کثیر رحمت الله علیه و مفسرین همیش نوشته میکنه که بسیار امتیاز بزرگ برای علماست. چرا که الله تبارک و تعالی در مورد علما مستقل بیان میکنه که برای کسایی که علم داده شده درجات است. خب مراد از علم در قرآن چیست؟ بگویه. مراد از علم در قرآن که خشیت الله در قلبت باشه، مسئولیت خود ادا میکنی در برابر دینت، که در برابر دینت مسئولیت ادا میکنی، ولو که قواعد و صرف و نحو را یاد نداری، عقیده توحید یاد داری، محبت قطع سنت رسول الله داری و در مسئولیت تا در این اردو مورد ادا میکنی، در جمله عالم هستی. این نیست که شهادت نامه رسمی دولتی داشته باشی، خود ساختگی یعنی که دولت داده. عالم به اصطلاح قرآن کسانی هستند، پیش ما و شما تیر کردیم، این چیز نه، انما یخشى الله من عباده العلماء. तुम्हारा नूरानी किताब दा इंक़िलाबी किताब
بسم الله الرحمن الرحیم. کسی که خشیت الله در قلبش هست اونو را قرآن عالم میگه. خشیت الله، خشیت اللهی که مفضی شوه منجر شوه به ادای مسئولیت، به احترامی کسایی که سرش حق داره، در اون مورد احساس داشته باشه. یک ترجمه است. دوم ترجمه، یرفع الله الذین آمنوا منکم، بلند میکنه الله کسانی که ایمان آورده از شما، و الذین، کسانی که اوتوا العلم، علم برش داده شده، یعنی همراه ایمان علم که برش داده شده او را الله بلند کرده درجات در مرتبه ها. از امو خاطر در مجلس موقعیت عالم و غیر عالم باید بشناسی که در کجا باشه، عالم در کجا باشه، غیر عالم. نه تنها عالم، هر کس که یک موقف داره، ریش سفید است، کلان است، کلان قوم است، قابل احترام است، هر کس برای خود موقعیت داره. یعنی اهل مجلس باید تو فرق بکنی، بدانی که جای ازی کجاست. یک ریش سفید میایه او در دروازه میشینی میشانیشه، یک آدم دیگه لوچک پوچک میایه این اینجا اعزاز داده رو ایستی در اینجا. این کار باید نکنی. از روحیات مردم، از موقف مردم باید بفهمی که فلانی آدم در کدام مقام چیسته جای نشستش است. یک در اینجا وقتی که براتان گفته شوه بخیزی، این خیستن عام است. اگر برای نماز امر میکنه، البته این در صورتی که پیغمبر علیه السلام باشه، و جهاد امر میکنه، دیگه امرا هم امرش قابل الاجراست تا وقتی که امر به معصیت نکرده باشه. دان چیزی که نافرمانی الله و رسول میشه و طوری امر نکرده باشه، این جمع امیری خدا، کسی که خدا کلان تراشیده، چی کلان جور کرده، تو برش احترام قائل استی، کلان ساخته ایشه، اونجا باز امرش اطاعت میکنی. پدر در خانواده کلان است، یک معلم در مکتب کلان است، یک سرمعلم در مکتب کلان است، در هر جای اینمی کلان مقامش باید بشناسی. کدام امری که میکنه تا وقتی که به معصیت امر نکده که خلاف شرع میه، امرش میپذیری او اجرا میکنی. او اینجا خو مجلس پیغمبر علیه السلام است. مردم جدید میه برای فراگیری ایمان، برای فراگیری عقیده، علم. آل دیگه تو سابقه دار هستی، تو را که امر میکنه دلت خفه نکنی، همینطور خب به گشادگی بخیز. چرا؟ اطاعت پیغمبر عبادت است. چی است بگوی؟ در حقیقت پیغمبر تو را به عبادت امر میکنه. از امو خاطر تو باید خسته نشوی. او چقدر که مفید است. چرا کسی دیگری بیا که تو احترام کردی او را و او هم از مسائل دین مستفید شوه، چقدر عظیم اجر است. این را میگه آداب مجالس. بلکه در حدیث آمده که یک نفر از جایش بخیزانی او تو بیایی باز بشینی در جایش، ایرم پیغمبر منع کرده. بعضی مردم ها بسیار روکیست، میاد تو را میخیزانه او چیست خود میشینه. این طور کار خودی آدم نکنه. یک آدم که جا برد اعلام میکنه، این بسیار هم قابل احترام است، هم همی کار درست است. خب کسی را نمیخیزانی. اگر تو خوش داری، خصوصا در روزای جمعه مثلا در طور جایا خودش میان وقت او میخیزانه مردم دیگر از پیش روی، تو که قدر محبت به جمعه داری، اول بیا، اول امی صفحه بری خود بگی ای که برد احترام میکنه، این کاری علایده است. یکی دیگه در حدیث ایام آمده که کسی در یک جای نشسته برای بیرون و اراده پس آمدن نداره. یک آدم دستمال خود می جمان بیرون برآمد، تو حالی جایش نگی، او میفهمی که او پس میاد او را اشغال کرده، حقش است، او را باید بگذاری، جایش نگیری، آلی ببینی. از امو خاطر است در کدام جایی که در روز اول مثلا در مکتب در جای اعلان میکنه صاحب مکتب در روز اول هر کس که اول آمد اونمو جایش تا آخر شد، بس تا آخر شد، اینمی جای شد دیگه. البته این حکم به طریق عام باید نکنه. چرا؟ انصاف ایره میگه که هر کس، شما در ترجمه قرآن می هر کس که اول آمد اونمو جای اول از او است. نگویا که من دین روز نشسته بودم، امروز دو زحمت کده از تو کده. در مسجد در صف هم میطور است. یک کسی هم پشت سری مولای امام محکم گرفته می باشه، اگر خودش مردمای دیگه هم که میاد اینقدر بی‌رغبتی و بی‌میلی است. شما باور بالله بکنید در مسجد ها دیگه نفرا وقت میاد واسه میکنی که یک جای خاص کرده برای خود دموشینگ میره، دوشینگ خاص کرده همونجا. او برادر پشت سر امام برو محکم کو که ثوابش زیادتر است. بعد از او طرف راست، بعد از او طرف چپ، همینطور به ترتیب میره. لیکن مردم به ثواب اینقدر چی نداره، رغبت و میل نداره. بس قطعی کسی مسابقه هم در این موارد نمیکنه. خیر، الله رحم بکنه.
والله بما تعملون خبیر. الله به آن چیزی که شما انجام میده خب خبردار است. کی را عزت میده؟ البته عالم از حیثیت علم تو عزت دادی، احترام کردی، نه از حیثیت مال و گپا. معلوم شد که در اینجا قرآن کریم امتیاز فقط برای علم داده، لیکن امروز امتیاز به اعتبار چی هست؟ مال دارایی داشته باشه. باز دیگه حاجی صاحب گفته و ملک صاحب گفته آینده موسر مولایی را هم در اونجا نشانده می باشه که او را شانده، اینی کارا را میکنه. خیر، الله تبارک و تعالی خود کلش والله بما تعملون خبیر است. یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده اذا ناجیتم الرسول. منافقین وقتی پیغمبر علیه السلام از ضایع میکردن، آلی به خاطر ازی که امی وقتی پیغمبر ضایع نشوه، الله تبارک و تعالی حکم روان کرد که قبل از مجلس پیغمبر کسی که مجلس با پیغمبر میکنه باید صدقه بده. این صدقه دادن از یک طرف منافقین منع کرد. منافق کی نه مجلس پیغمبر خوش داشت نه خرج کردن مال خدا. خو از طرف دیگه در خرج کردن مال اینجا فایده فقرام شد، ثواب برای اینمی کسایی هستند که در مجلس پیغمبر میآید. دوم، محبت صحابه را با پیغمبر دیگه اضافه میکنه. چرا؟ کسی که محبت پیغمبر داره از مال خود چی است؟ تیر است. از او خاطر الله حکم روان کرد، اما صریح حکم عمل نشد. در بعضی روایت ها آمده که علی رضی الله عنه اول کسی است که تنها صریح حکم تنها علی رضی الله عنه عمل کرده، لیکن اون حدیث ضعیف است. او ما بعد آیت خودش میگه، الله تبارک و تعالی میفرمه که شما این عمل نکرده. چیسته پشت سر بر ما میگه اشفقت من تقدم بین یدی چیسته نجواکم صدقات. معلوم شد که اینجا عمل نشده. قطعیت قرآن و حدیث در تکر میشه. نه، علی را در بله در حدیث ثابت است که مشوره به پیغمبر داده بود. این ثابت است. بعد از آمدن حکم به پیغمبر مشوره داد که یا رسول الله صحابه مالدار نیستن، او بیچاره او میخواه که در مجلس تو خیلی زیاد بیا. این خو یک بندی بزرگ برای چیسته برای صحبت صحابه امرای تو شد. از او خاطر بود که آیت دیگه پشت سرش آمده. از همون خاطر بعضی مفسرین آیت دیگر ناسخ میدانه و بعضی میگه نه این نسخ نیست. بعضی آیت دوم تشریع میدانه، میگه آیت دوم تشریع زیرا کرد که حکم سابقه واجبی نبود، مستحب بود. او بعضی میگه نه تشریع نیست، تخفیف است. تخفیف ده حکم تخفیف آمده. این قول راجح است. یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده اذا ناجیتم الرسول، زمانی که شما خلوت میکنی پنهان سخن میگید مجلس میکنی امرای پیغمبر علیه السلام، فقدموا پیش بفرسته بین یدی نجواکم پیش از ملاقاتتان مجلستان مجلس پنهانیتان صدقه صدقه ذلک خیر لکم، این بهتر است برای شما. چرا؟ واسطه و ذریعه شد برای حاصل شدن ثواب برایتان و یکی ذریعه پاک شدن گناه هم است و اطهر خیلی پاک کننده است گناه شما را. گناه ها پاک میشه. فإن لم تجدوا، اگر نیافتی شما صدقه را، فإن الله غفور رحیم، یقینا الله مهربان ذات است، رحم کننده است. ولی این امر واجبی نیست. چرا؟ اینا پشت سر میگه اشفقتم من تقدموا، شما ترسیدی که پیش بفرستی بین یدی نجواکم پیش از نجواکم ملاقاتتان با پیغمبر صدقات. از صدقه ترسیده. منافقین ترسید که مالمو تو ضایع میشه او در بدر میشیم. مسلمانا در این خوف افتادن که ما خوی مال نداریم، هر دفعه صحبت پیغمبر تمنا و آرزوی ماست، ما خو بیخی باز محروم میشیم. اینقدر مال از کجا کنیم؟ هر دفعه ما میخوایم صحبت با پیغمبر کنیم او مال وجود نداره. اگر ما مال نداشته باشیم شاید از صحبت پیغمبر محروم شویم او این کمال بدبختی ماست. این را اشفاق میگه، این ترسیده نکردن. فاذ لم تفعلوا، این آیت دلیل شد. فاذ لم تفعلوا، پس که شما انجام ندادید. اگر میداد ولو که یک نفر میداد انجام، مثل علی رضی الله عنه علی را نمیگفت که فاذ لم تفعلوا، اگر شما انجام نداده و تاب الله علیکم، رجوع رحمت کرد الله بالای شما. چی رقم رجوع رحمت کرد؟ حکم آسان گردانید. الله گفت که خیر است، یک امر استحبابی است، اگر کسی داره صدقه بده، اگر نداره امری واجبی نیست. الله علی بر ما میگه اگر شما عمل به امر استحبابی کردن نمیتونه، الله شما را نمیگیرم، سخت نمیگیره شما را کی کار بکنی. فاقیم الصلاه، خو شما فرایض انجام بده، قایم کنی نماز، رابطه تان با الله تبارک و تعالی قایم کنی به مو طریقه و نقشه که از پیغمبر علیه السلام منقول است. نماز طوری بخونه
که رعایت تمام واجبات سنن مستحبات شب کنی، خشوع و خضوع او باشد. و آتوا الزکات، رابطیتان قطع مردم هم قایم کنی، بدهید حصه مقرر از جانب الله در مالتان برای امو مصارف زکات. و اطیعوا الله و رسوله، اصل مطلب بندگی است. و اطیعوا الله، اطاعت یک الله را بکنی، حق عبادت به کسی قائل نشوی، مشکلات و حاجتایتان از کسی دیگر طلب نکنی، این اطاعت الله است. فرامین و دستوراتی که الله براتان میده با پاکی دل، با صدق دل را انجام بده، اینطور غل و غش در قلبتان پیدا نشه. چرا الله حکم کرده؟ و رسول و اطاعت پیغمبرتان بکنی، کدام نقشه را که پیغمبر براتان وضع کرده در او زیادت کمی نکنی، امور مکمل عمل کنی. والله خبیر بما تعملون، الله به آن چیزی که شما انجام میده خب خبردار است که عمل چی رقم به کدام نیت انجام داده، به کدام نقشه. الم تر الی الذین تولوا، دیگه الله بیان میکنه دوستی تعلق و رابطه جگری را قطع مردمای منافق، قطع مردمای یهود و نصارا، قطع کفار باید برقرار نشوه و را مورد اعتماد قرار نده که دوستی را قطع از یا قایم بکنی به هیچ وجه. چرا؟ و دشمن دیرینه است. اگر تو دوستی را میکنی و دوستی نمیکنه و تلاش دیگه داره. الم تر، تو نمیبینی للذین، بکسانی که تولوا دوستی کردن، قوما امرای قومی که غضب الله علیهم غضب کرده الله بالایشان، که یهود است. قومی بود که اسباب غضب به خود مهیا کرد. قطعی طور مردم دوستی. ما هم منکم، الله میگه نیست ای منافقین یهود منکم از جمع شما، ولا منهم نیست ای منافقین از جمع یهود هم نیستن. و یحلفون علی الکذب، قسم یاد میکنه به دروغ که ما امرای شماستیم لیکن در حقیقت امرای شما نیست. و هم یعلمون، خب میدانه که اینمی یا امرایتان نیست، یک مانا، یا و هم یعلمون میدانه که اینمی کارشان بزدلانه است و موجبی عذاب است، موجبی عزیز است که حیثیتشان ذلیل میکنه، لیکن باز هم همی کار میکنه. در اینجا قرآن ما را منع میکنه که مشابهت یا دوستی قطعی مردمایی که الله سرش غضب کرده قطعی از وانه کنیم. این دوستی پشتی سر هم میه در صورت دیگه. 3 طریقه است: پذیرفتن تمام عقیده کفر و شرک از واره، امو چیزایی که او انجام میده او را به دل راضی شدن و او را پذیرفتن، این خب بالکل کفر است. دوم، نه او را به دل نمیپذیری لیکن در ظاهر قطعشان کمک میکنی. در ظاهر کمک کردن اونجا تشریح براتان میکنم. مراسم از او را دیگه رونق میدی، در مجلس شریک میشی. چیستا امروز روز جشن از واس، میوه ها را تو میاری، میگه خب فروخته میشه، این کارا نکنی. و یحلفون علی الکذب، بدروغ قسم میخورن، خب میدانن که یا حقیقتی دوستی را قطعتان نداره. اعد الله لهم عذابا شدیدا، آماده کرد الله برشان عذاب سخته. انهم یقینا مردم سا خیلی بد است، ما آن چیزی که کانو بودن یعملون انجام میدن. اتخذوا ایمان کردن، هم جور کرده بود قسمای خدا جنتن سپر، برای از اینکه شما ایواره تعرض نکنی، آبرو و مالو نفسشان محفوظ باقی بمانه، این را برای خود سپر کرده بود. یا وقتی که مورد ملامتی قرار می گرفتن، زیر شکنجه برابر می شدن، قسم یاد می کردن. فصدوا عن سبیل الله، خدا منع کردن از رفتن در راه الله، یا فصدوا دیگران را منع کردن از راه الله، نگذاشتن که مردم حق بپذیره. قسم ها می خوردن. این قسم خوردن 2 قسم بود. یکی برای مؤمنا قسم می خوردن که ما بالکل خیر خواستیم، ما واقعا مؤمن هستیم، یک قسم. دوم قسم خوردن به مردم دیگه بود. قسم می خوردن که نری، قسم بالله که گمراست، قسم بالله که گمراست. مردم هم قسم یا زوره اعتبار می دادن. الله میگه فلهم عذاب مهین، یقینا برای از عذاب است الله میگه مهین، سبک رسوا کننده. لن تغنی عنهم اموالهم، کلی چاپ امین نیرنگ بازی و منافقتشان برای ازی بود که مال اولاد خدا حفظ بکنه، اما مال اولادشان زیاد باشه. قرآن میگه هیچ کدام به درد نخورد. قرآن بر ما میگه به خاطر مال و اولاد در مورد دین الله کمی و کوتاهی نبیاری، که ولا اینطور است. چرا؟ مال اولاد از تو دفع نمیکنه عذاب الله را. لن تغنی عنهم، دفع نکد از یا اموالهم مالایشان، ولا اولادهم نه اولادشان، من الله از عذاب الله، شیئا چیزی را
چرا اولاد مؤمن نبودن که برای از استغفار طلب کنه، طلب هدایت کنه، او مالا را در راه الله مصرف نکرده بودن، بلکه بالمقابل در دشمنی اسلام مصرف کرده بودن. اولئک اصحاب النار، مردم صاحب ملازمین آتش است، هم فیها خالدون، که یاد او همیشه هستند. یوم یبعثهم الله جمیعا، در روزی که بلند میکنه الله کلگی را، تماما، اگر تمام مخلوقه، فیحلفون له، اینمی منافقین اونجام قسما میخوره به حضور الله تبارک و تعالی، کما یحلفون لکم، مثل که قسم در دنیا خورده بودن. چرا؟ و یحسبون، گمان میکنن، انهم علی شیء، که یا با کدام یک امر اعتباری هستن، یا یک کاری اعتباری میکنه، یک کاری که چی داشته باشه، قدر داشته باشه. اینطور فکر میکنه قسمی که در دنیا ما را از مومنان نگاه کرد، البته در آخرت از الله نگاه میکنه. الله میگه کجای قسم است؟ یکی. و یحسبون انهم علی شیء، با اینمی منافقت گمان داره که ما به کدام دین معتبر بودیم. دین معتبر نداشتی شما، محض در زبان میگفتی، در عمل هیچ چیز نبود، در قلب هیچ چیز نبود. الا خبردار انهم هم الکاذبون، یقینا مردم دروغگوی هستند. میگن ما مؤمن هستیم، ایمان نداره، معرفی میکنه خدا دوستی مؤمنا، لیکن در حقیقت دشمنی مؤمن است. امروز هم امی دشمنا اینمی قسم است. استحوذ علیهم الشیطان، غلبه کرده، مسلط شده بالایشان شیطان. فانساهم، پس فراموش گردانیده از ایشان ذکر الله، یادی الله را الله دا یادشان نمیه. یا مراد از ذکر الله قرآن الله است، که به مواعظ قرآن گوش بگیره، به هدایت قرآن بشینن، بشنون و بعد از او تاثیر بکنه در قلب از یا ورای حق پیدا بکنه. نه، شیطان علی سرش مسلط شده، سر از یا فراموش گردانیده که یا به قرآن گوش بگیره. امروز هم یک تعداد به نام مسلمانی ما را شیطان همی رقم مسلط شده، نمیگذارشه که به قرآن بروه او بشنوه. اولئک حزب الشیطان، یا گروپی شیطان است. حزب امور میگه که از یک گروه به حق و ناقض و طرفداری میکنی، پرداری میکنی. اولئک حزب الشیطان، مردم ها گروپ شیطان است. چرا؟ تا بیداری از تمام وسوسه های شیطان کرده. الا خبردار ان حزب الشیطان، یقینا گروپ شیطان هم الخاسرون، امی مردمان تاوانسته. چرا؟ شیطان هم خود در بدر کرد، تمام عمر به دشمنی دین تیر کرده، و کسایی که پیروان شیطان است کلی سرمایه عمرت خدا در خیانت دین تیر کرده، در خرابی دین تیر کرده. از او خاطر اصل تاوانی امی مردم است. ان الذين يحادون الله، یقینا کسانی که مخالفت الله را میکنه و رسول و پیغمبر الله را میکنه، مخالفت الله، نپذیرفتن احکام الله، تغییر آوردن احکام الله، نعوذ بالله، مخالفت رسول، طریقه پیغمبر مخالفت کردن. اولئک مردم فی الاذلین، یا ذلیل ترین مردم هستند. چرا؟ حکم الله را میگذاره، از پیغمبر را میگذاره، تابع آرا و عقول مردم های دیگه میشه، یا نظام قانونی که الله روان کرده از او پیروی نمیکنه، دیگه نظام قانونی ساخته بشر پیروی میکنه، یا ذلیل مردم است. کتب الله لاغلبن، الله میگه نوشته کرده الله در ازل در تقدیر، لاغلبن، خام زور استم، انما خودم و رسولی انبیاء علیهم السلام. ما منظور از زور بودن خود اشاره میکنه که من هر وقت زور استم، خب پیغمبرای خود هم غالب میگردانم به طریق دلیل در هر زمانه. دلیل هر پیغمبر زور است، به طریق چیستا عینی که در خارج زور شوه، این در بعضی اوقات است، در بعضی وقت نیست. ان الله قوی عزیز، یقینا الله قوی زبردست و تواناست، میتونه که سر کل مردم حاکمیت کنه، هیچ کسی چیستا جبران کلگی را بگیره. عزیزون، هر اراده را که الله بکنه نافذ شده نیست، شکست ناپذیر است. لا تجد قوم یؤمنون بالله، مدح صحابه کرام الله میکنه، کسانی که ملازمین با مجلس پیغمبر علیه السلام بودن. الله تبارک و تعالی میفرما تو نمیابی یک قومی را یؤمنون بالله که عقیده به الله داشته باشه و الیوم الاخر، به روز آخرت داشته باشه. چطور نمیابی؟ یوادون، که دوستی کنه، من امرای کسی که حاد الله، مخالفت الله را میکنه، و رسوله مخالفت پیغمبر را میکنه. هیچ وقتی تو مردم پیدا کردن نمیتونی. ولو کانو، اگر چی باشه در مخالفت، آباءهم، پدرانشان، او ابناءهم، فرزندانشان، او اخوانهم، یا برادرایشان، او عشیرتهم، یا خویشاوندان و قوم و قبیلهشان. اولئک مردم کتب فی قلوبهم الایمان، نوشته کرده
مهر کده، چاپ کده در قلبشان الله ایمانه. از همون خاطر تمام تعلقاتشان به محور ایمان چرخ میخوره. ایمان اگر امرای کسی است دوستیش است، اگر پدرش است که ایمان نداشته باشه قطعش دوستی نمیکنه. و ایدهم بروح منه، و ما کم کرد الله ایمانی از یاره، دیگه مستحکم ساخته، قوت بخشیده. بروح به یک امداد غیبی. امداد غیبی کدام است؟ امداد غیبی که الله تبارک و تعالی دیگه محبت با دین قطع برای از او زیاد میکنه، دیگه محکم میشه. یک ترجمه، راجع ترجمه آیدهم یاره مستحکم ساخته، پایدار دمی ایمانی خود ساخته که دوستی را به امرای کفار نمیکنه تا که ایمان نداشته باشه. بروح توسط قرآن کریم منه که از جانب الله آمده. با ترجمه تفسیر قرآن کریم، تعلیم قرآن کریم، ایمانشان دیگه پخته شد. فهمیدن که آل محوری دوستی ما باید کی باشه، ولو که پدر و اولاد و فرزند و هر کس باشه که مؤمن نباشه قطعش دوستی نمیشه. از این آیت معلوم میشه که هم مجلس پیغمبر علیه السلام مردمان خیلی چی بودن؟ ایمان در قلبشان مکمل. قرآن میگه کتب، نوشته کرده بود، یعنی چاپ کرده بود در قلبشان. و بعد از آمدن قرآن ایمانی از یاد دیگه هم مستحکم شده. از همون خاطر اینطوری که ما واقعاتی را که صحابه در مقابل ایمان دشمنی را با اقربای خود کرده باشه، در مقابل اسلام یک مورد نیست، به هزاران مورد ما داریم. ابو عبیده ابن جراح رضی الله عنه پدری خدا در جنگ قتل میکرد، در پیش روش می آمد قتل کرد، چه نگذاشته. عبدالله ابن ابی ابن سلول بچهش هم عبدالله نام داره، عبدالله منافق بزرگ که در شان پیغمبر کلمه گستاخی استعمال کرده بود، آمد پیش پیغمبر علیه السلام شمشیر کشیده، گفت یا رسول الله اجازه بده که پدری خود از بین ببرم. او زمانی که در جنگ تبوک قط منافقین دیگه اونجا سازش کردند و گپا گفته بودن لا یخرجن الاعز منها الاذل، اینی کلمه را استعمال کرده بود. زمانی که در مدینه داخل میشد بچه نمی عبدالله ابن ابی ابن سلول که خودش هم عبدالله نام داره استاد شد. تا وقتی گفت در مدینه داخل شده نمیتونی تا که نگوی که ذلیل مستم او پیغمبر اعز است، تا که کلمه را نگفت نگذاشت. این کلمه را نگفت نگذاشت. اینطور واقعات خیلی از صحابه شده. این را میگه ایمان که آل تمام تعلقات و روابطش به مبنای کیست؟ عقیده. نه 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 نسب کار میکنه، نه اقربا پروری کار میکنه، نه معتبر ایمان است. اینی را میگه بندگی الله و محبت رسول الله. اینی را مردم میگه. ما امروز دسترخوان خیشی را قطعی این یهود و نصارا مانده که قطعی دیگاهشان هم انوار کردیم و میگیم مؤمن هستیم. قرآن میگه لا تجد قوم یؤمنون بالله. اگر کسی ایمان به الله به روز آخرت داشته باشه، تو قوم پیدا نمیکنه که محبت قطعی کسی بکنه که مخالفت دین الله را و رسول الله را میکنه. از همون خاطر دوستی کردن قطعی آدم بدعتی، قطعی او کسایی که واقعا توهین و تحقیر میکنه قوانین و احکام اسلام، قطعی زیاد دوستی کردن، یار عزت دادن، سلام پیش کردن قطعا نادرست است، حرام است، او این گناه سخت است. چرا که الله میگه کسی که ایمان داره این سخت وعید است، سخت وعید است. یعنی اگر کسی کار میکنه اثر مومن نیست. قرآنی طور وانمود میکنه. و یدخلهم جنات تجری، داخل میکنه طور مردمان الله در باغا که روان است من تحت یاد زیرش الانهار و جویها خالدین فیها، همیشه دومی باشن. رضی الله عنهم، الله از یا راضی شده به این کمال ایمانشان، به کمال بندگی و طاعتشان. و ردو عنه، الله از یا راضی شده و ردو یام راضی شدن عنه از الله، به توفیقی همیطور ایمان دادن که همیطور درجات الله برشان داده. رضامندی را که انسان اعلان کنه الله راضی میشه. ما هم راضی استیم که ما را توفیق ترجمه قرآن داده، بس الله راضی میشه. اولئک حزب الله، این مردما کسایی که واقعا ایمان در قلبشان نوشته شده، چاپ شده و بعد از او مستحکم و پایدار شده توسط قرآن، اینی مردما را الله میگه اولئک حزب الله. این گروپ طایفه کیسته؟ گروپی الله است، گروپی الله. الا خبردار این حزب الله، یقینا گروپی الله هم المفلحون. این مسترستگار امد دنیا که از هر قسم بدعت، شرک، از کارهای خرافات ناروا آلوده مکمل خود نگاه میکنه با واسطه کی؟ قرآن. و این مردم هسته اید مقصد رسیده فلاح. چرا؟
به خاطری که کل عمر خود در هدایت تیر کرده، در راه مستقیمی که قرآن است وقتی خود تیر کرده، اونجم کامیابی نصیب از یاست که دخول جنت اولی است. الله نصیب ما کنه. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. آیات قبلی الله تبارک و تعالی بیان سه طایفه را با امرای صفات خصوصی از او ذکر کرد. یک طایفه را به نام مهاجرین یاد میکرد. مهاجرین دارای سه صفتش الله تبارک و تعالی ذکر کرد. یکی صفت اخلاص داشتن، دوم صفت جهاد، سوم صفت صداقت. دوم طایفه انصار بودن که وام مشتمل به سه صفت بودن. محبت با مهاجرین زیاد داشتن، یک صفتشان. دوم ایثار و قربانی میکردن، ترجیح میدادن دیگه کسا. سوم از هر نوع کینه و بخل و حرص خود پاک کرده بودن. سوم طایفه از تابعین بود، کسانی که پشت سر مهاجرین و انصار تا روز قیامت مسلمانای واقعی میایه. بیان حالات ازوا بود. وام دارنده سه صفت بودن. یکی خودسازی بود، یعنی تقوا، خود آماده کردن به پذیرفتن امو احکامی که الله روان کرده. دوم احترام داشتن به پیشگامان، کسانی که در ایمان از ما سبقت کرده برای از ما باید تعظیم بکنیم، احترام بکنیم. سوم صفتش از هر گونه کینه و حسد خود پاک نمودن. از امو خاطر در دعای خود به می سه صفت امی طایفه ذکر کرده بود که ربنا اغفر لنا
اغفر لنا دلالت بالای ازی میکرد که یا الله ما خود میسازیم، یعنی ما اظهار عاجزی و تقصیر خود در پیش تو میکنیم. ایره مردم میگه خودسازی. و بعد از او ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان، این احترام است برای گذشته ها که برایشان دعای نیک کردن. و بعد از او گفتن که در دلای ما الله غل پیدا نکنی، کینه را در مقابل مؤمنا. اینی طایفه آخری که تا روز قیامت ادامه داره، وقت چی امتیاز برش ثابت میشه که اینی سه صفت دوا دیده شوه. هم صفت خودسازی یعنی تقوا را اختیار کنه، و هم صفت احترام برای پیشینا، و هم صفت ازی که در مقابلش حسد نداشته باشه. آلی طایفه چهارم بیان میکنه الله تبارک و تعالی که وا منافقین است. برای ازوام الله تبارک و تعالی سه صفت ذکر میکنه. اما منافقینی که برای یهود وعده های کمک داده، سه قسم وعده برشان دادن برای یهود. یکی گفتن که اگر شما را از اینجا از جایتان بیجا کرد ما امرایتان روان هستیم، در سرحدی که میرسه شما را تنها نمیگذاریم. دوم، اگر پیغمبر علیه السلام ما را دعوت داد که بیای قطما در جنگ علیه یهود بجنگه، ما به هیچ وجه قط شریک نمیشیم در مقابل شما. سومشان در موقع جنگ پشتیبانی شما را میکنیم. این سه صفت برای منافقین بود که الله تبارک و تعالی در اینجا ذکر میکنه. در بین چهار طایفه الله تبارک و تعالی مقایسه میکنه که صفات ازها را در نظر گرفته امرای نتایجشان، و صفات این طایفه را در نظر گرفته امرای نتیجهشان. هر انسان سرنوشت زندگی خود در دنیا تعیین کرده میتونه که امرای کدام طایفه حرکت بکنه. از او خاطر الله تبارک و تعالی این داستان تفصیلوار بر ما ذکر میکنه. الم تر الی الذین، تو نمیبینی پیغمبر علیه السلام به او کسانی که نافقو، منافقت اختیار کردن. عبدالله ابن ابی ابن سلول که سرلشکر همین منافقین است، زمانی که پیغمبر علیه السلام اراده جهاد علیه بنو نذیر شروع میکرد و بنو نذیر وقت داد که در روز شما وقت داری و حرکت میکنی، از اینجا کوچ میکنی. عبدالله ابن ابی ابن سلول که رئیس منافقین است رفت بر ازوا اول روی کرد که شما به هیچ وجه نبرای. چرا؟ به خاطری که ما امرایتان هستیم، اگر کشیدتان ما قطعتان یک جا. اگر ما را گفت که علیه شما بجنگیم به هیچ وجه ما اطاعت پیغمبر نمی کنیم، او تنها زوری از واسه شما نمیرسه. سوم، ما پشتیبانی تان هم میکنیم. سه وعده کاذب و منافقین داده بود، یک وعده را عملی نکرده. چرا؟ زمانی که پیغمبر علیه السلام با صحابه حرکت کرد، نقطشان یاری کرد، و در میدان نعوذ بالله هلاکت آورد، خود پس گریخت. الله تبارک و تعالی تشبیه نمی حالت با تشبیه شیطان میده که در جنگ بدر شیطان با امرای لشکر اهل مکه یک جا بود، وعده های چرب برش میداد. خود به شکل سراقه ابن مالک یکی از جمله کلانای یک قوم معرفی کرده بود. لیکن زمانی که میدان نبرد گرم شد، شیطان فرار کرد و می گفت که ما از الله می ترسم، ما از شما بالکل بیزار هستم، قطعی شما هیچ نوع رابطه و تعلقه ندارم. این نمیسته کسی که قطعی منافقین یاری میکنه، دوستی میکنه، سرانجام او را اینمی قسم در میدان هلاکت رسانده خودش فرار میکنه و تو را میگذاره. و همین معامله شیطان با انسان هاست در دنیا، پشتی سر آمده رایسته. الله میفرمه الم تر الی الذین، تو نمیبینی پیغمبر علیه السلام یا مخاطب به او کسانی که نافقو، نفاق اختیار کردن، در زبان یک گپ میزنه، در دل اراده دیگر داره. یقولون، میگوین لاخوانهم، اول مطلب است به برادرای خود میگه. قرآن کریم یاره اخوان میگه چرا هم مذهبشان است، یا در قلب قطع ازوا رسم رواج حرکت تمام گپای ازوا را خوش چیسته میپذیره. یقولون، میگویا لاخوانهم، برای هم مذهبایشان، هم عقیده و هم فکرایشان، الذین، امو مردما. اینجا مراد اخوان نسبی نیست. چرا؟ و یهود بودن، از جای دیگه ناقلین بود. او اینجا عبدالله ابن ابی ابن سلول یا از جمله منافقین ساکنین اهل مدینه بود. از او خاطر مراد از اخوت نسبی نیست، اخوت هم فکری و هم عقیده ویسته. چرا؟ اردو طایفه پای لچ کرده بودن علیه اسلام، برای تخریب اسلام تلاشو بدو میکرد. الله میفرمه الذین کفروا، برای برادرای خودم و کسانی که منکر بودن از نظام الله، نپذیرفتن. اینجا مراد از انکار نبوت پیغمبر علیه السلام نپذیرفتن است. از امو خاطر اگر یک آدم 100 دعوا بکنه،
هر نوع کتاب قبول بکنه، خو لیکن تنها به نبوت پیغمبر اعتراف نکنه کافر است. چرا قرآن کریم یارا کافر میگه؟ به خاطر ازی که از نبوت پیغمبر منکر بود، از الله منکر نبودن، اهل کتاب بودن، تورات قطعشان بود، لیکن الله یارا کافر گفت. من اهل الكتاب، از اهل کتاب، لئن اخرجتم اگر شما کشیده شوی، لنخرجن معکم، خامخام ما هم قطعتان را میبراهیم، یعنی از وطن خود قطعتان میبراهیم. این قدر دلسوز هستیم، اگر شما از جایتان جبران کشیده شده ما هم قطعتان همکار و روان هستیم. یک مسئله. ولا نطیع فیکم احدا ابدا، اطاعت نمی کنیم فیکم در مقابله شما، اگر کسی ما را دعوت بده در برابر شما بجنگانه ما را، احدا از هیچ کسی اطاعت نمی کنیم، ابدا به هیچ هرگز هیچ وقت ما را نمیتونه که علیه شما بجنگانه، که ما امکار قطع دشمن شما شویم، مقابلین شما شویم. این دو وعده. سوم، و این قتلتم، اگر قطع شما جنگ کرده میشه، یعنی از طرف دیگه جنگ تحمیل میشه، لننصرنکم، خامخا امداد کمک شما را میکنیم. چقدر تاکیدات کرده. الله چی میفرمه؟ والله یشهد انهم لکاذبون، یقینا الله شاهدی میده، گواهی میده، انهم من منافقین لکاذبون، دروغ میگن. مثل که حوادث بعدی، حالات بعدی، امی دروغی از واره بالکل آشکارا میسازه که این مردم واقعا که دروغ گفته بود، پشت سری گپا آمده را ایسته. الله تبارک و تعالی قبلا شاهدی داد. لئن اخرجوا، اگر یا براین کشیده شوند از اقامتشان، مسکنشان، لا یخرجون، نمیبرای منافقین معهم امرای یهود. ولئن قتلوا، اگر قطعا جنگ کرده شوند امرای یهود، لا ینصرونهم، منافقین امدادی نمی یهود نمیکنه. ولئن نصروهم، اگر بالفرض و تقدیر امدادم بکنه، لیولن الادبار، خامخا پشت خود دور میده، یعنی از میدان فرار میکنه. این مردمای مرد میدان نیست. ثم لا ینصرون، بعد از امدادی از یا کردن نمیشه، از یهودم از منافقینم. دو طایفه را الله ذلیل میکنه و همو ترام شد. در آیات عجیب درس عظیم است برای ما. فرق در بین اخوت مومن و اخوت منافق چقدر هسته، چه امتیازات داره. اینی را میگه چیست صورت مقایسه، که انسان مقایسه کنه که دوستی با کدام طایفه است. اونجا مهاجرین و انصار الله تبارک و تعالی ذکر کرد، اونو را اخوت میگفت، که هنگامی که امی خیبر بنو نذیر ای میکنه، مالایش غنیمت میشه، پیغمبر علیه السلام به انصار مشوره میکنه که مال کلش د مهاجرین میدیم، به خاطر که چیسته از عهده شما کم شوه، جنجال شما کم شوه. و با صدق دل، به اخلاص دل بری پیغمبر میگه که بالکل درست است. اینی قدر کینه نداره، اعتراض نداره، انتقاد نداره. زمانی که مهاجرین می آمدن، قرآن گفت که و یحبون من هاجر الیهم، محبت میکنه برای کسی که هجرت به سویشان میکنه. اونو اخوت است که مهاجر قطع انصاری از هر چیزی خود، از مال خود، خانه خود مکمل تیر میشه، او را اخوت میگه. و در میدان نبرد شانه در شانه اردو در مقابل دشمن می جنگه. اینی ثمره و نتیجه اینی میتور اخوت است. از او خاطر در دنیا اینطور دوست اختیار نمودن که واقعا در فکر و عقیده قطعی تو همسان باشه. پس وقتی که در چند روز زندگی که انسان موقت میکنه در یک جای، باید دوستی را انتخاب بکنه که او هم عقیده و هم فکرت باشه. چرا؟ نزاع پیدا میشه، کشمکش و جنجال پیدا میشه. چرا؟ یکی یک قسم عقیده و فکر داره، عقیده و فکر که متضاد باشه، آثار اعمالشان هم متضاد است. یکی دیندار است، یکی بیدین. یکی نماز میخونه، دیگهش نمیخونه. یکی چرس میکشه، دیگهش نمیکشه. یکی نظافت خوش داره، دیگه نعوذ بالله نجاسته. تضاد میه. از همون خاطر هیچگاه اینطور زندگی هماهنگ نمیشه. زمانی که برگزیدن یک دوست برای چند روز زندگی مناسب است که فکر و عقیدهش با تو برابر باشه. آیا زن و شوهری که میخوان مدت عمری که الله زنده یا را نگاه میکنه، یا فکر و عقیدهشان جور نباشه؟ خامخا باید فکر و عقیدهشان جور باشه. این مردم ها بیچاران نمیدانند که ما چی ظلم های میکنیم سری دخترای خود، با وصفی که دختر متدین است به بچه نعوذ بالله لچک و فاسق میده. دختر یک قسم عقیده داره و بوره به بچه میده که دیگه قسم عقیده داره. اینمی پدر و مادر است که به نزد الله تبارک و تعالی مسئولیت دارن که از فکری بچه سوال نکرد
که چی رقم بچه چی مفکوره داره، به کدام ملت تعلق داره و چی اندیشه داره. این گپا را سوال نمیکنه. فقط مردم در نظر گرفته که مال، دارایی، بیلدینگ و موتر داشته باشه، از پانتون فارغ است، دکتر است یا انجینر است، اینی وظیفه را داره. امیر در مد نظر میگیره، سرنوشت دختری خدا تباه میکنه. آینده از زور مکمل در جنجال و جنگ، حتی امو جنگا بری خودشان هم کشانده میشه، خودشان هم ملوث به اونمو غم و درد و اونمو جار و جنجال میشه. اینمی بی فکریست که قرآن برای ما میگه که در بین دو طایفه فرق زمین و آسمان است. منافقین اگر قطش دوستی کردی، اخوت کردی، رابطه گرفتی و درد تو را دوا نمیکنه، فقط تو را در میدان هلاکت میکشانه. لافای نعوذ بالله زبانی میگه، اما در میدان عمل چیزی دیده نمیشه. در میدان اعلام میکنه تا این منافقین است و گاهی با منافقین رابطه و تعلق انسان پیدا نکنه. یعنی صفاتش است. از همون خاطر است انسان بر بالای کسی اعتماد بکنه که واقعا هم فکرت است، هم عقیدت است و واقعا در میدان سختی قطعت استاد میشه. در میدان نعمت هر کس همونطور گفته رایسته. فرق در بین اردو اخوت اینی قدر است. مؤمنا را ببی به چه اندازه اخوتشان محکم مستحکم با اساس و خلوص نیت خاص به خاطر رضای الله، و منافقین ببی آخر انجامم قطش کمک نمیکنه. لانتم اشد رهبتا، خامخا شما خیلی سخت است رهبتا، از روی رعب و ترسیدن خیلی وحشت داره. چرا وحشتی از یا بسیار ریشه داره است. این در قلبشان ترس جا گرفته که آثار امی ترس در ظاهرشان نمایان میشه خود به خود. چرا؟ لانتم اشد رهبتا، شما خیلی سخت است از روی رعب و ترس، فی صدورهم، در دلهای از یا امی منافقین، من الله، به نسبت ترس از الله. او ترسی که از شما داره ترس از الله نداره. ترسی که از شما داره ترس از الله نداره. چرا؟ به خاطری که الله را نمیشناسه، عقیده به الله نداره، از همون خاطر ترس هم از الله نداره. اما شما را خود مشاهده کردم، میبینه قوت و نیروی تانه، از همون خاطر از شما میترسه. از همون فرق در بین مؤمن و کافر امیسته. کافر نیروی یا قوت غیر غیبی را ایج عقیده نداره و نه از پیشش ترس داره، اما وقتی میبینه قوت های ظاهری را از این خیلی ترس داره. الله تبارک و تعالی میگه ذالک بانهم قوم لا یفقهون. این به خاطری است، یعنی ترس از شما و از الله تبارک و تعالی نترسیدن، این به خاطری است که یا قومی است لا یفقهون، که نمیدانه اینطور میکنن. چرا؟ به خاطری که در مورد قدرت الله و در مورد صفات الله معلومات نداره که الله کدام ذات است. پس همیشه نظرشان در ظاهر است. در ظاهر خو الله تبارک و تعالی قوتش بری تو اینطور نمایان نمیشه تا که تو تفکر نکنی، اندیشه نکنی که الله کدام ذات است او چه صفاتای داره. از قوت شما را مشاهده میکنه، از او خاطر ترسشون از شما زیاد است. اگر یا ترس از الله می داشتن، قاعده است که دو ترس در قلب جمع نمیشه. اگر کسی ترس از الله داره، از مخلوق الله باز ترس نداره. اگر کسی ترس از مخلوق الله داره، باز او از خالق نمیترسه. اینی طور حقیقتا را ما و شما همیشه میبینیم که با وصفی که صلاحهای زیاد داره. امروز جهان ببینی وسایل چیستا پیشرفته برای جنگ خیلی فراوان داره، لیکن هراس و ترس و رعبشان از یک مملکت خرد مسلمان ها خیلی زیاد است. علتش است که یا از نیروی قوی الله تبارک و تعالی گویی نداره، مومن اتکاش به قوت بزرگ است که الله است، او یا که است همیشه نظرشان به اینمی وسایل ظاهری است. نمیگه که وسایل ظاهری سبب است، اصل مسبب الاسباب، او ذاتی که اسباب پیدا کرده و تاثیر درش انداخته، او ذات خیلی اعتبار داره. شما در تمام میدانهای جنگ همیشه مؤمن پیروز میبینه، به خاطری که اتکای از این سری الله تبارک و تعالی است. چرا اینطور فکر میکنن که از الله که در فوق دیگه قوتی نیست، از همون خاطر خیلی دل بالا میجنگه او خوب حرکت میکنه، بخلاف نعوذ بالله کفار منافقین. چرا؟ و الله را نمیشناسه، نیرو یا قوت درونی نداره، معنوی نداره، فقط اسباب در نظر میگیره. قرآن هم میگه که یا چیست؟ بانهم قوم لا یفقهون، که یا قومی هست که هیچ فقاهت نداره. معلوم شد قرآن واضح میکنه که علت اصلی اونمو جهل و نادانی است.
نه درک کردن اصل واقعیت هاست که واقعیت ها را درک نمیکنه، صفات الله را نمیشناسه. از او خاطر از او نمو امی ترس از انسان ها در قلبش پیدا میشه. لا یقاتلونکم جمیعا، جنگ نمیکنم برای شما جمیعا، همه یک جا شده، الا فی قرى محصنه، مگر در دیهاتا، قریه ها، آبادی هایی که محصنه حصار کرده شده باشه، پیچانده شده باشه، محکم آبادی باشه، بعد از او جنگ میکنه. یک او من وراء جدر، یا از پشت سر دیوالا. این مردم الله غیرتش سلب کرده، رعب شما را در قلبش انداخته. اول جنگ نمیکنه که یک جای شوه، اگر جنگ میکنه در پشت قلاهای خود پشت شده، در سنگرایی که از هر طرف چی باشه، چاپیر شده باشه، چی صد داشته باشه، مانع داشته باشه، اونو وقت بازی قطتان جنگ میکنه. دیگه بحثهم بینهم شدید، دو معنا داره. بحثهم بینهم شدید، جنگای از یا در بین خودشان شدیدون، خیلی سخت است، خیلی سخت. اگر جنگ در بین خودشان باشه باز اینقدر سخت جنگ میکنه و اینقدر جنگی معلوم میشه که پرسان نکن. اما هنگامی که مقابل شما میشه باز دیگه امو قوتشان از بین میره. امو طور است اگر امی کفار ممالکش یکی با دیگه خود بجنگه، در یک ساعت امی کلی گپا را فیصله میکنه، دیگه چیز باقی نمیمانه. امو طور هم است. مملکت ها را وقتی تسخیر میکنه میگیرن، شما میبینیشه. خب زمانی که در مملکت اسلام میرسه، در مملکتی که اونجا مسلمان زندگی میکنه، باز دیگه چیز ده زانو میزنه. الحمدلله نیروهای بزرگ جهان امروز در یک افغانستان چی کرده؟ زانو زده. در حالی که مکمل مردم هماهنگ نیست در مقابل ازوا، بلکه اکثریت مردم قطعی از های استاده است. دی خیلی کم مردم دیگه طرف است، لیکن باز هم زانو زدن. علت چیسته؟ علت این میسته که یا لا یفقهون است، فقاهت نداره، علم نداره، اتکا به نیروی الله نداره، یا فقط به اسباب ظاهری خود اتکا کرده، از همون خاطر در هر میدان شکست میخوره. مردم ها قصه میکنه وقتی که سری از یا فیر میشه میگه این قدر چیخ میزنه، این تو میترسه که پرسان نکو. اوی واقعیت است. این مسلمان است که هیچ نمیترسه، حراسی نداره غیر از الله تبارک و تعالی. دوم ترجمه، بحثهم بینهم شدید، لافای جنگ از یا در بین خودشان، تا که جنگ واقع نشده باشه، پیش از درگیری جنگ، پیش از آغاز جنگ خیلی سخت می باشه. هر کدام لاف میزنه که من این سنگر میگیرم، من این طور کار میکنم، من از این تکتیک کار میگیرم. این نمیسته. شما در اولی همی جنگا تبلیغاتی که در رادیوها شد چقدر چی بود؟ هراس افغان بود. هر کس هراس میکرد که حالی چی طور کنیم. حالی امو تبلیغاتشان، امو گپایشان در بین خودشان و خیلی سخت میباشه، لافای خیلی کلان میزنه. ولی وقتی که جنگ آغاز شود باز همه چیز در میدان میبره که چقدر نیرومند هستند. جنگ میتونه یا نمیتونه. تحسبهم جمیعا، تو گمان داری یاره که یا با هم یک جا هستن، در ظاهر برید معلوم میشه که در عقیده مشترک هستن، حتما دیگه یا یکی هستن، متحد هستن. خو الله چی میگه؟ و قلوبهم شتا، دلهای از یا پراگنده است، هدفی که در دلها و درونی از یاست او علایده است، جدا است هر کدام. چرا؟ به خاطر که هدف از یا منافع شخصی است. هر کس در تلاشی است که منافع شخصی خدا تامین بکنه. از همون خاطر در یک افغانستان هر مملکت سرمایه گذاری میکنه. فرانسه از یک طرف، آلمان از دیگر طرف، انگلستان از دیگر طرف، امریکا از دیگر طرف، روسیه از دیگر طرف، هر کدامشان او امیالی که به شکل یک نیروی ناتو آمده، هر کدامش اهداف جداگانه داره. ممالک اروپایی خوش بودن که امریکا حمله کنه. چرا؟ به خاطر که یک ابرقدرت بزرگ در پالویشان خیلی در اوج خود رسیده بود. هر لحظه حراس داشتن که سر ما حمله میکنه و ما را زیر زانو کده رویسته. زمانی که حمله به افغانستان شد فهمیدن که حالی این قوتش دیگه باقی نمیمانه. از امو خاطر همکاری را اعلان کردن امروی امریکا. امروز امو طور است، دست به فرار هستن، راه و چاره نداره که چی کنیم. هر کدامشان برای خود اهداف داره. قرآن 1400 سال پیش برای ما این وضاحت کرده بود. چرا؟ به خاطر که هر حرکتی از یا به خاطر منافع مادیشان است. هر کدام منافع خدا
میبینه. دیگه کدام گپی نیست. برخلاف مسلمانا کلگی یک دل است. چرا؟ هر کدامشان رضای الله مطلبشان میباشه، کدام هدف شخصی نمیباشه. بله اگر در مسلمانا اینطور پراگندگی در هدف پیدا شد، باز الله یارم ذلیل میکنه، مثل که ذلیل کرد مجاهدین ما را زمانی که هر کدام هدف علیحده داشت، یا به خاطر قوم مبارزه کرد، یا به خاطر لسان مبارزه کرد، یا برای از اینکه من چوکی برسم، الله ذلیلشان هم کرد که هیچ قوت نداره. امروز واقعا که در آخری درجه مستوای ذلت قرار گرفتن، دیگه چیز باقی نمانده. علت است که یا امو هدفی که جهاد برش میشه، او هدف در دنبال خود گذاشتن، برای او هدف نجنگیدن. هدف رضای الله تبارک و تعالی بود، می نشستن در میز مذاکره. هر کس که لیاقتی و توانایی از این را داشت که بله از عهده ریاست جمهوری برآمده میتونه، تعیین میکرد. بعد از او امی چوکی ها و پست ها را بنابر لیاقت اشخاص توزیع میکردن، تقسیم میکردن. این تو نمی بود که رعایت فلان قوم بکنیم، فلان سمت بکنیم، این وزارت به او بدیم، این وزارت به او بدیم. اگر میفهم اگر نمیفهمه، این گپ نمی بود. در دین اسلام این گپا وجود نداره. هر کس که لیاقت پیش بردن یک وظیفه و عهده را داره، امو مستحق و نمو وظیفه است. چرا در اسلام این گپ نیست که تو کیستی و ما کیستم. هدف یکی است. اگر رئیس امام است به خاطر رضای الله تبارک و تعالی قدم میگذاره، سرپرستی میکنه. اگر یک ماموری دفتری ماسته و هم به خاطر رضای الله. در اسلام هدف مشترک وجود داره. گو فقط قائم کردن نظام الله است و طلب کردن رضامندی الله تبارک و تعالی است. اما در کفاری گپ نیست. قرآن بر ما میگه ذالک بانهم قوم لا یعقلون. این به خاطری است، یعنی اختلاف در عقاید است یا در اهداف است، یا به خاطری است که یا قومی هستن لا یعقلون، که از تعقل کار نمیگیره. چه تعبیری دقیقه قرآن میکنه؟ چی میگه؟ اصل جهل عاملی نعوذ بالله شرک است، بدبختی است که به الله عقیده نداری. آلی به نیروهای پراگنده متفاوت تو عقیده داری و دلبستگی داری. اینی را شرک میگه. اینی را شرک میگه. جهل زاده شرک است. او شرک باز عامل میشه برای چی؟ پراگندگی. چرا که هر کس یکی سری یک چیز اعتماد میکنه، دیگه سری دیگه چیز اعتماد میکنه، اشیاء مختلف است. او پراگندگی عامل است برای شکست و چی؟ ناکامی. که نفاق آمد، جدا جدا شد، هر کس دو صورت باز کامیابی نیست. برخلاف اسلام که است توحید عامل وحدت است. از همون خاطر ما میگیم قرآن و سنت عامل وحدت است. بسم الله الرحمن الرحیم. مثل کمکایی که آلی است دولت‌های خارجی میایه کلش پس هم سردم داره در بین خود تقسیم کرده رویسته. اونی طور یک رسم داشتن، الله او رسم میده کرد. نه، این مالیفه است. تصرف و اختیارش در پیش پیغمبر و پیغمبر پنجم سیشه بینمی مردما بده. کی لا یکون دولتا بین الاغنیاء منکم. اصلی هدفی نمیسته. تقسیمات به این خاطر است، به خاطری که لا یکون نگرده دولتن چیزی دورخوردنی بین الاغنیاء در بین غنیا منکم از شما. دوله او را میگه که گوی در دست یکی گوی در دست دیگه قرار داره. الله تبارک و تعالی میگه این مال ما به فقرا و یتاما و مساکین به خاطر گفتیم که نشوه این دولتن داد و گرفت در بین اغنیا شوه. فقط هم یک غنیا از پیش استفاده بکنه و خیر خلاص منکم از شما.
و ما آتاکم الرسول، آن چیزی که میده پیغمبر براتان، فخذوه، شما بگیری قبول کنی او را، عمل سرش بکنی. اینجا گرفتن به طریق عمل است، یعنی عمل سرش بکنی. و ما نهاکم، آن چیزی که منع کرده پیغمبر، عنه از امو چیز، فانتهوا، قرار شوی، شما در اون مورد چیزی گفتن نمیتونی، کشیده نمیتونی. واتقوا الله، از الله بترسی، مخالفت طریقه های پیغمبر نکنی. ان الله شدید العقاب، یقینا الله تبارک و تعالی سخت عذاب دهنده است. این آیت بسیار جامع آیت است، اگرچه بعضی تلاش کرده که آیت فقط در مورد غنیمت ها خاص بسازه، لیکن اینطور گپ نیست، بلکه مفهوم آیت عام است. الله ما را میگه آن چیزی که پیغمبر برات گفته بگی و آن چیزی که منع کرده قرار شو، بس. از خاطر مولا علی قاری رحمت الله علیه در شرح مشکات نوشته میکنه، مثل که ما مامور هستیم به فعل پیغمبر علیه السلام که فلان کار کرده پیغمبر، ما میکنیم از فلان کار منع کرده، از اون منع میشیم. خود کدام کاره که منم نکرده خود نکرده، اونجا ما تابیداری نکرده نمیکنیم. از امو خاطر او بحث کرده سری نیت در زبان. نیت در زبان میگه انما الاعمال بالنیات، نیت تعلق به قصد عبارت از قصد و اراده قلبی را میگه. پس در زبان نیت کردن بدعت است. چرا بدعت است؟ به خاطری که ترک آمد از پیغمبری را انجام نداده. ای اوالی کی است؟ اوالی عالم برجسته علمای احناف در فن حدیث که مشکات شرح کرده. خو این مردمی قدرکور است که نه کتابی مذهبی خودم میشناسن، تعصب یاره واداشته، و نه کتابی حدیث و قرآن خود بگذار، در او خود هیچ سروکاری نداره. دمو کتابی مذهب که برشان بدعت گفته، یا کلی در افغانستان کلی مردم نیت به زبان میکنه یا نیت به قلب میشناسه، مفهومی نیت نمیشناسه. وقتی که از پیش پرسان کنی که نیت شروع را چی میکنه؟ در زبان میکنه و حتی نیت نمیشناسه. باز ملاها میشینه، عوام میشینه گله میکنه که شما تفرقه پیدا کردی. این ملاهای تا نبگوی که 50 سال پشتش نماز خواند، یک نیت براتون نگفت که چی رقم میشه، در بدعت مبتلا کردتان. ما را چرا میگی؟ ما تفرقه پیدا نکردیم یا پیدا کرده؟ یا اگر حقایق بگوی شما کل سنت های پیغمبر تعظیم و احترام میکنی، خود نمیگه براتون. قرآن هم اینجا میگه و ما آتاکم الرسول، آن چیزی را که پیغمبر براتون داده، فخذوه، سریزو عمل بکنی. و ما نهاکم، چیزی را که پیغمبر منع کرده، عنه از او، فانتهوا، قرار شوی. خب بعضی میگه اگر امرم نامده بود نهیم نامده بود، باز اونجا هیچ پروا نداره، میگه چکوکی داره خود پیغمبر منع نکرده، کاری خوب است باید کرده شوه. اینی گپ دلیل میگیره. این گپ چی میکنه؟ دلیل میگیره. ما میگیم ایدهی داخل است. و ما آتاکم الرسول، چیزی را که پیغمبر برات داده، پیغمبر نقشه نمازه به می سیستم داده، نماز خوانده شده، پیغمبر پس دور خورده، بعد از فرض تسبیحات گفته، بعد از او خیسته روان شده در کجا؟ در سنت خواندن در خانه. آن چیزی را که برات داده اینمی را داد بر ما، آلی دیگه تویی را تغییر نده. پیغمبر رفته بود در خانه، تو اینجا در مسجد نماز خواندی، پیغمبر تسبیحات گفته بود تو تسبیحات نگفتی، پیغمبر دعا به جمع نکرده بود تو جمع کردی. بگو چیزی که پیغمبر برات داده بود امور کردی. قرآن از امو خاطر امی گپا میگه که هر چیزی را پیغمبر برات داده او را انجام بده. ما مثل که مأمور هستیم در فعل پیغمبر که چیزی را او کرده بکنیم، امی رقم در ترک پیغمبر مأمور هستیم، چیزی را که ترک کرده ترک میکنیم، میلاد نکرده نمیکنیم. اردوش است. این قاعده مسلم است، کلگی دیگه تسلیم است در بین علما. لیکن تو بیچارگک بنکور هستی، نمیفهمی نه کتاب مذهبی خدا نه حدیثه. تو یک دفعه مطالعه کن، واقعیت دین بفهم، باز بعد از او بگو. نمیفهمی سری دین. یک کسی را ام یعقوب میگه. ام یعقوب یک زن بود، آمد عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه که کسی چیز خال میزنه، خالکوبی میکنه، اینطور است، چیستا او را الله لعنت گفته. آمد گفت عبدالله ابن مسعود چرا تو میگی؟ در قرآن خو لعنت سر اینطور زنا نامده، او تو میگی که لعنت آمده. گفت چرا نامده؟ تو اگر قرآن واقعا دقیق میخواندی پیدا میکردی. گفت من خو قرآن مکمل خواندم، این را پیدا نکردم. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه برش گفت چرا این آیت نخواندی؟ و ما آتاکم الرسول فخذوه، آن چیزی را که پیغمبر براتون داده بگیری، عمل سرش بکنی. و ما نهاکم عنه فانتهوا، چیزی را که منع کرده
او را شما قرار شوید دیگه انجام نده. پیغمبر گفت من نکرده یا نه؟ گفت بله. یک طرف خوبی بی که صحابه حکم چقدر زود منتشر میشد، به مردم گفته میشد، تبلیغ میشد. او که مجرد شنید در ذهنش موافق نبود، پس آمد انتقاد میکنه، میگه چرا اینطور میگی؟ باز چرا؟ به خاطری که قرآن او مکمل میفهمید، قرآن مکمل مطالعه کرده بود، میدید که صراحتا خود در اینجا این جای نیست که لعنت الله سری زنی که خال میزنه یا برش خال زده میشه، برای زنی که فاصله را در بین دندانهای خود پیدا میکنه برای حسن، برای زنی که چیستا مویای خود وصل میکنه واصله و متواصله، برای زنی که نامسه و متنمسه است ابروی خود میچینه و یا ابرویش چینده میشه. از او خاطر در قرآن نرفته بود، آمد اعتراض کرد. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه برش گفت قرآن اگر خوب میخواندی میفهمیدی. اینه این آیت برش پیش کرد که و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا. قرآن برات گفته، پس حکم پیغمبر حکم چی است؟ بگه الله هست. شریعت پیغمبر شریعتی کیست؟ الله هست. چیزی که پیغمبر برات نقشه داده از نقشه پیغمبر بیرون نشو. از این دیگه قیاس کنی، از این دیگه قیاس کنی. بسیار کسایی که میگی خواست غنیمت است، نه خواست غنیمت نیست. بله پیغمبر غنیمت به کسی میده بگیره، اگر نمیده بس خفه نشوه، نگویه، انتقاد نکنه که پیغمبر چرا گرفت، چرا این ملکیت از کی بود؟ الله. خو مختارداری تصرف و تقسیمش کی را قرار داد؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم. از او خاطر شما اعتراض نمیکنی، لیکن این حکم عام است در تمام موارد که پیغمبر چیزی را فرمان داده انجام بده که منع کرده منع، ترک کرده ترک، فعل کرده فعل. واتقوا الله، بترسی از الله تبارک و تعالی، فرمانای الله را ندیدن نگیری. این احکام برات بیان میکنه، بعد از او فقط امی قدر میگه واتقوا الله، از الله تبارک و تعالی بترسی. ان الله، یقینا الله تبارک و تعالی شدید العقاب، سخت عذاب دهنده است. للفقراء المهاجرین الذين، ای بدل است از کی؟ اهل قربا و فلان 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 یتامى و مسکینا را بده. کدام مردم است؟ للفقراء المهاجرین، برای فقرایی که مهاجرین هستند. اینجا چرا خاص کرد در جمله ذوی القربا اما فقرای مهاجرین؟ به خاطر خاص کرد که یا خدمات دینی را، بسیار خدمت دینی را انجام داده، تکلیف کشیده. الذین، امو مهاجرینی که اخرجوا من دیارهم، که کشیده شدن از خانه هایشان، حق زندگی را کس برش نداد. به کدام جرم؟ و اموالهم، از مالایشان کشیده شد. یبتغون فضلا من الله، که طلب میکردن فقط رضامندی الله تبارک و تعالی را، و چی؟ فضلا احسان از جانب الله، و رضوانا رضامندی الله را. و ینصرون الله و رسوله، امداد میکردن، کمک میکردن دین الله را و رسوله، پیغمبر الله را. الله میگه اولئک هم الصادقون، اینمی واقعا راستگوی هستند ایمان، یا ایمان خدا بالکل راست ساختن. چرا؟ به خاطری که از مال خدا گذاشت، اقارب خدا گذاشت، وطن گذاشت، خانه را گذاشت، هیچ نیت دیگه هم نداره، فقط و فقط احسان الله را طلب داره سری خود، رضامندی الله را. و اینطورام نه، مسلمانی نیست که جامد باشه یک جای خو کرده، متحرک است. قرآن همیشه یاد میکنه مقام و امتیاز در قرآن برای کسی ذکر میشه که متحرک است، متحرک. و ینصرون الله، این فعل مضارع است، مسلسل امداد میکنه امرای دین الله تبارک و تعالی و رسول و امرای پیغمبر الله امداد میکنه. مومن اینه میره میگه، اینه میره صادق میگه که الله میگه اولئک هم الصادقون. یک لحظه آرام نمی نشینه. اما واقعا مومنی واقعی نموسته که کل زندگیش در دعوت تیر میشه، در فکر دعوت تیر میشه، در غم دعوت تیر میشه، در نقشه دعوت تیر میشه، در پلان و طرح ریزی دعوت تیر میشه. اینی را مومن واقعی میگه. هیره قرآن مومن صادق گفته. ایون همون مهاجرین است. والذین تبوأوا الدار، و کسانی که تبوأوا الدار، جای گرفتن در دیار هجرت، والایمان، چیستا و خالص کردن ایمانی خدا. یک ترجمه جای گرفتن یا مدح امی مهاجرین است. او کسانی هستند تبوأوا الدار، که جای گرفتن الدار در دیار هجرت، پس نامدن در وطن، والایمان، خالص کردن ایمان خدا، من قبلهم، پیش از دیگر صحابه کده، یحبون من هاجر، محبت داره هر کسی دیگه هم که مهاجر میشه قطعی از اون تنگیش نمیه،
تنگیش نمیاد. بعضی اوقات که در یک مدرسه کسی داخل شه که دیگه میاد داخله میگیره، چی میشه؟ تنگیش میاد. و او طور نیست. این یک ترجمه است. دوم ترجمه کی راجح است، چرا که الله مدح مهاجرین هم کرده، از انصار هم کرده. دوم ترجمه والذین تبوأوا الدار، و کسانی که تبوأوا الدار جای گرفتن در خانه خود، یعنی هجرت مجرت نکردن که در مدینه منوره است. والایمان، خالص کردن ایمان خدا، یعنی آوردن ایمان من قبلهم، پیش از آمدن مهاجرین، پیش یحبون، دوست دارن من کسی که هاجر هجرت میکنه، الیهم، بسویشان، یا انصار هستند. ولا یجدون فی صدورهم، نمیابند در سینه های خود، در قلبای خود، حاجتن، تنگی، حسد، مما، از آن چیزی که او تو داده شده به مهاجرین. کدام غنیمت های بنو نظیر که به مهاجرین داده شد، در او مورد هیچ نوع تنگ نظری نکرده، حسد نمیکنه. و یؤثرون، ترجیح میده، مقدم میداره دادن مالی بنی نظیر، فیق بنی نظیر، علی انفسهم، بالای نفسای خود ترجیح میده که به برادرای مهاجر داده شود. ولو کان بهم خصاصه، اگرچه بالای خودشانم فاقه است، احتیاجات داره به این مال، لیکن به خاطر از اینکه برادر مهاجری ما صاحب خانه و کاشانه شود، خوش داره که برای از او داده شود. الله تبارک و تعالی اینجا مدح انصار کرد، هر دو طایفه را. قرآن چی میگه؟ و من یوق شح نفسی، کسی که نگاه داشته شود از حرص. شح میگه بخلی که امرای حرص باشه، هم بخیل هستی هم تلاش میکنی. بعضی میگه بخیل او را میگه که مال خود مصرف نمیکنی، لیکن شح او را میگه که مال دیگه کس مصرف میکنی از خود نه. یکی یا است که اگر مالم نمیدی خواست دیگه کسم طلب داری، را شح میگه. اگر تنها مال خود مصرف نمیکنی از دیگه کس طلب نداری، این را بخل میگه. اینجا شح است. و من یوق شح نفسی، کسی که نگاه داشته شود از حرص چی؟ نفسی خود. فاولئک هم المفلحون، این همی مردم رستگار هستند، هم در دنیا هم در آخرت. آلی حرص و بخل هم در علم میاد، هم در ایمان میاد، هم در مال میاد، در هر چیز. برادر مسلمانی خود است، در مقابلش حسد نکنی، تنگ نظری نکنی، تلاش داشته باش که دیگم برای من علم یاد گرفتم دیگه کس یاد نگیره، من یک مقام حاصل کردم دیگه کس مقام حاصل نکنه. نه، وسعت نظر باش، هر کس تلاش داشته باش که اینطور مرتبه ها را کمایی کنه. مفسرین کرام در زیر آیت واقعات متنوع ایثار و فداکاری صحابه را ذکر میکنه که یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه. کله پایچه روان میشه در یک خانه، در 7 خانه دور میخوره، پس در خانه اول میاد. در مقام جنگ جام آب داده میشه، در امو کسی که اول زخمی است دور داده، پس در امو زخمی اول میرسه که جان داده. در کدامش که باز دوباره جام میگرده که جان داده، شهید شده. اینطوری مسائل خیلی زیاد است. عایشه رضی الله عنها هیچ چیزی دیگری در خانه نیست، سائل میآید او میگه که هیچ چیز ندارم، نان برای ازو میده، خودش گوش نمیشینه. این واقعات بسیار واقعات است. مفسرین در اینجا ذکر میکنه در حکایات صحابه، بالکل این گپاره آدم میفهمه. حکایات صحابه یکی از فایده هایی که داره است که مصیبت و تکلیفی که رنج و غمی که در زندگی داری، وقتی حکایات صحابه را مطالعه بکنی بالکل سرت آسان میشه، درک میکنی که دین چی را میگه و مردم چقدر تکالیف کشیده. ناز پرور و نعمت پرور نمیشی که والا ادناترین گپ برات برسه لنگای دلرزه باشه. ایمان صحابه و او فداکاری که صحابه کرده که او را بشنوی، باز دیگه همین نیرویت بیخی همینطور ایتون انرژی میگیری، نیرویت قوی میشه که پرسان نکن، باز میگی که من هیچ چیز نکردم. صحابه را بیبی واقعا واقعات تعجب آور است. خود تعجب آور نشماریشه. چرا؟ کسی که ایمان اینطور عقیده از زبان مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم شنیده باشه و در تعلیم و تربیه پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیر کرده باشه، شما چی تصور داری که کدام ایمان است؟ او چه قسم ایمان است؟ او هیچ حد و اندازه شمار نمیشه. چرا که این عقیده را بدون شک شبهه از یک عالم میشنوی، هزار وسوسه در قلبت پیدا میشه، لیکن از جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم سخن میشنیدی، نه شک بود نه شبهه بود. چقدر دلسوزی داشت پیغمبر، چقدر با محبت او را بیان میکرد. الله اکبر. حالی که تنها حدیثش ما خود میخوانیم،
الله تبارک و تعالی نصیبی ما بکنه چقدر لذت میبریم. حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم که به زبان خود بیان میکنیم، اگر به زبان شیرین پیغمبر بیان میشد چقدر تاثیر داشت. از او خاطر صحابه واقعا به مو معیار رسیده بودن که بیخی حد نداره. واقعا ایمانشان، اخلاصشان، صداقتشان، فرمانبرداری و اطاعتشان، پابندیشان در دین، در تمام موردا الله کامیاب کرده بود. مردمی پیدا میشه که همچه صحابه هم نعوذ بالله الله اکبر در شانشان گپای غلط میگه. والذین جاءوا من بعدهم، کسانی که آمدن پس از همه مهاجرین و انصار، یقولون میگویند مسلسل ربنا اغفر لنا، پروردگار بخشش کو بر ما، ولی اخواننا، برای برادرای ما، الذین، هم برادرایی که سبقونا پیشتر شده، بالایمان، به ایمان، از ما که پیش ایمان آورده، ولا تجعل فی قلوبنا، نگردانی در دلهای ما، غلا للذین آمنوا، کینه و کدورت در ما برابری و کسانی که مؤمن هستند. ربنا پروردگار انک رؤوف الرحیم، یقینا تو مهربان ذات هستی، رحم کننده هستی. او دو خود تیر شده خود سیوم خدا جور کن. سیوم چیسته؟ اینمی مردم هاست که برای ازوا دعا میکنه، میگه در ایمان از ما سبقت کرده، در دل ما در موردشان کینه نباشه. اگر مشاجرات و اختلافات هم در بین تیر کرده، تو در موردش قضاوت نکن که اینطور بودن و مردمی بودن که پیش تیر شد، هرچی که شده. پس ما زبانای خودم نگاه میکنیم از وابست شدن با طعن یا نعوذ بالله عیب در مقابل کی؟ صحابه. چی ضرورت داریم؟ از امو خاطر در کتابای عقاید کلی اهل سنت والجماعت عقیدش لا نذکرهم الا بخیر، ما یاد نمیکنیم صحابه را مگر به چی؟ بخیر. چرا؟ و اعمال نیکی انجام داده که در مقابلش او گپا و گناهایشان الله چی کرده؟ معافم کرده. او ضرورت به این نداریم. دین توسط ازوا بر ما رسیده. دین او پیغمبر گفته لا تسبوا اصحابی، صحابه ما را دو دشنام نده. چرا؟ به خاطری که اگر شما برابری کوی و حد مصرف کنه، انفاق کنه در راه الله، برابری چی نمیشه؟ نصف مد در نیم پاوی صحابه هم رسیده نمیتونه. صحابه اینمطور مقام و منزلت داره و شما هم در برابرش امو رقم احترام داشته باشه. در اینجا در دعای خود میگه که کینه نباشه. در یک موقع در یک مجلس پیغمبر علیه السلام گفت یک شخصی میای عالی که او از اهل جنت است. عبدالله ابن عمرو ابن عاص رضی الله عنه او نشسته است، سعی میکنن که کی میای چیستا کی آدم جنتی است. وقتی که چی آمد یک صحابی بر ای عبدالله ابن عمرو ابن عاص رضی الله عنه امیر چی کرد؟ تعقیب کرد. 3 شب وقتش کرد. 3 شب ما میمانی هستم، رفت 3 شب تیر کرد. شبمی مراقبت میکرد، روزم کی چی اعمال انجام میده که اهل جنت است. آخر روزی سوم شد، عبدالله ابن عمرو ابن عاص رضی الله عنه برش میگه که مخو به یک مقصد آمده بودم. گفت بگو. گفت پیغمبر علیه السلام یعنی طور گپا گفت و تو آمدی، تو از اهل جنت بشارت برات داد. تلاش کردم که معلوم کنم کدام عمل انجام میدی که ما مامور انجام بدیم. گفت یا بالله قسم من دیگه اعمال ندارم، یعنی زیاد تهجدام نمیخوان، دیگه پام نمیکرد. خیری روان شد، گفت هیچ چیز ندارم. یک دفعه که روان شد پسان برش صدا کرد، گفت دور بخور. گفت من یک عمل دارم، بیگار از صبح نمیکنم که در قلبم در مورد مسلمان اینمی قدر کینه باشه. کینه ندارم در دلی خود و مسلمان همینطور است. بس ما امو سخترین دشمن خدا آرزو داریم که جنت الله برش نصیب بکنه، هدایت الله نصیبی کلگی بکنه. همینطور بعد چی داشته باشیم؟ قلبی ما باشه. چرا؟ این بهترین چیسته، خصوصا در مورد صحابه، خصوصا در مورد این گپ بسیار مهم است که شما خوب بدانید، خصوصا در مورد امامای مجتهدین، 4 امام که هسته، خصوصا در موردی که در یک مسئله دین استنباط کرده و ما در قلب ما نعوذ بالله یا گپی بی ادبی یا کینه در موردش باشه، بلکه ما به خیر یاد میکنیم، احترامش داریم، تعظیمش داریم، قدرش داریم، اما معصوم نمیدانیم. اگر جایی خطا شده منهج ما منهج کیست؟ بگو رسول الله صلی الله علیه وسلم است. اینی مسلکی ماست، اینی راه و روش ماست، اینی مذهبی ماست، بینمی ما روان هستیم. اگر کسی ما را تهمت میزنه که ائمه مجتهدین قبول ندارن، در ختم ترجمه قرآن کریم یک جناب مولوی خسته بود، گفته بود که مردم ترجمه میکنه، اماما را بد میدانه،
تهمتای ناحق نکنی. دمو مجلس بعد اگر کسی حق پرست باشه اشارهش فقط و فقط به ماست. چرا ترجمه قرآن دیگه جای وجود نداره. او ترجمه را خو نمیگفت به خاطری که اونجا خو مدح کرده رایستی. یک عالم حقانی همونجا در مقابلش یا شاگرد حقانی خیست در مقابلش پرزه روان میکرد که جناب مولوی صاحب یک کسی که قرآن ترجمه میکنه او بی عزتی علما را داره؟ کلا قطعا نه. یک مولوی است بله یک نفر قطش گپار توبالا کرده که هم الحمدلله از موحدین است. خود دیگه امی قدر علما همونجا نشسته بودن، چرا دفاع از حق نمیکنه؟ این تهمت نیست جانی ما؟ کدام وقت امی قدر ترجمه های قرآن شنیده ما در حق ائمه بزرگوار کدام گپی بی ادبانه در مقابلش استعمال کردیم؟ کلا الحمدلله. بلکه الحمدلله ما احترامش از یاد داریم. چرا گپ و توصیهش قبول کردیم شما احترامش نداری؟ دین از خود جور کردی، مراسم از خود جور کردی، مذهب از خود جور کردی. به الله قسم کدام چیزایی را که ما رد میکنیم اگر شما از امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سند آورده باز ما را ملامت کنی. خو نداره. شما دین از خود جور کرده بسته میکنه در نامی کی؟ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. مردم نوروز یا بالا میکنه، قبرا را یا پخته میکنه، جندا را بالا میکنه، رختار را سرش میپرته، هر روز چهارشنبه را برش مقرر کرده، میلادا را یا میکنه، دیگه شبگه سوم و چهارم و چلی و ختمه و گپا را میکنه. در یکیش برام سند از امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بکشه بالکل دیگه این مسلک خود اعلام میکنم. خب مرد از کدام عالم امی کارا بکنه که از امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ثابت باشه؟ خب افسوس است که نام امامتان هم بد کرده، نام مذهبتان هم بد کرده و این کارا را به مردم هم خوب دین معرفی کرده که مردم هیچ اعلان نمیکنه. الله رحم بکنه. ما همیشه به سابقین خود این دعا را میکنیم که ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحیم. امی دعای ماست. الله نصیب ما بکنه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم
وقتی یک انسان بینمی سرحد برسه که صفات الله را در نظر نمیگیره، الله را یاد نمیکنه، الله را فراموش کرده، هم الفاسقون، اولئک هم الفاسقون، اینمی مردم فاسق است. هیچ حدود مراعات نمیکنه، هر طرف که روخش برابر میشه، میخوره، مینوشه، استراحت میکنه، عیاشی میکنه، فحاشی میکنه، هر چیزی که در دستش میاد. قرآن نمیتونه میگه. الله یاد کردن، الله را شناختن، بار بار که قرآن در هر جای صفات خدا میاره. در این صورت پشت سری از این آیاتا الله صفاتهای خدا ذکر میکنه. چند 12 صفات اینجا برای ما ذکر میکنه. چرا ذکر میکنه؟ انسان مفهوم واقعی همی صفت باید در قلبش جا بگیره که الله چی است؟ بگوی الله اول است، الله آخر است، ظاهر است، باطن است، شاهد است، قادر است، تو ببین عزیز است، حکیم است، یک دم مؤمن است، مهیمن است، جبار است، متکبر است. این صفات ها را در ذهنت بیار، باز بعد از تو عمل نکو، باز بعد از تو جنایت بکو. کلا کلا. دنیا جمع میشه میگه ما فساد از بین میبریم. پدری کس فساد از بین برده نمیتونه تا که این وجودا خود اصلاح نشود. وقتی که وجود اصلاح شد، وجود وقت اصلاح میشه که در خود ببینه، اینطور قدرت مشاهده کنه که بگویه من به هیچ وجه از پیشش خلاص نمیشم. خلاص من در دایره قدرتی طور ذاتی قرار دارم که هر لحظه مرا، حرکتی مرا، نیتی مرا، عملی مرا مکمل حساب میکنه، میبینه، باز برای من در آیندم پیش میکنه. تو علی بیبی که در دنیا حتما فساد میشه یا نه؟ یک جنایت میشه یا نمیشه؟ چرا همه چیز تقسیم بندی شده؟ حق و حقوق هر کس بریش معلوم است. چرا تجاوز کنی؟ چرا بد بگویی؟ حسر الله برات داده، بری تو علایده داده، به یک فرد دیگه علایده داده. چرا تعرض بکنی؟ در آبرویش، در ناموسش، در عزتش، در مالش، در دینش، در عقیدش، چرا تعرض بکنی؟ نمیشه، هیچ تعرض نمیشه. دنیا که امن میاد توسط عقیده توحید الله میاد. عقیده توحید الله که نباشه امن وجود نداره. ما زمو خاطر ما گپای واهیات نمیگیم، به جهان اخطار بدیم که امنیت توسط عقیده میاد. او عقیده به کی؟ به او ذاتی که مالک کل کائنات است، رب کل کائنات است. دونمو اگر عقیده به او شوه امنیت میاد، هر چیز بیاد. او که نباشد باز دیگه در کدام سرحد میرسی؟ در کدام سرحد؟ اولئک هم الفاسقون. جنایت، گناه را، مرز و حدود نلحاظ کردن کسایی میکنه که وا در مورد الله ایمانشان ضعیف است، نمیشناسه الله را. لا یستوی، بله الله چقدر عالی مقایسه میکنه. لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنه، نیست برابر صاحبان جنت، صاحبان آتش، و اصحاب الجنه، صاحبان جنت. اصحاب النار زیاد است، اصحاب الجنت کم است. از او خاطر پیش ذکر کرد هر جای فساق زیاد است. مؤمنای متدین خیلی کم پیدا میشه، خیلی کم. مؤمنای عقیدوی، مؤمنایی که واقعا عقیده قرآنی را داره، این در 100% 2% دیده نمیشه. اول شما خب دی ارزیابی بکنه که همین طور است یا نیست. همون که پابند دین خود است، دستورات الله خودش شناخته، الله را شناخته، او را ببینه. قرآن میگه برابر نیست، میگه لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنه. در چی چیز برابر نیست؟ در مفکوره، در ختمش، در عمل، در هدف، در نتایج. نه در دنیا یا برابر هستن، نه در آخرت. در دنیا چطور برابر نیستن؟ اصحاب جنت لحظه های خودم میشماره، خودم مسئول فکر میکنه که من مسئول هستم. میگه سر ما عهده دارم اینجا که باید انجام بدم. محتاط است، الله را شناخته، قدم به جای نمیمانه، هدف خود آخرت دانسته. و یک کافر در دنیا او هیچ حساب دقیق نداره، برنامه دقیق نداره. او فقط هوا، هوس، عیش، عشرت، خورد، نوش، خواب، مقصد زندگی خود جور کرده. مرز نداره برای پوره کردن همین ضروریات و خواهشاتش، هیچ مرز نداره. او با آینده خود هیچ عقیده نداره، هیچ تئوری نمیگیره. هر دو با هم برابر شده میتونه؟ این خود دنیا است، خود آخرت همینطور است. این کسی که کلی عمر خود در خدمت شکم تیر کرده، نه الله را شناخته، نه خود شناخته، حقوق مردم را تلف کرده، سر نفس خود ظلم کرده، او باید در جهنم باشه. او کسی که تمام قوتهای خود قربان و فدای دین کرده، خواب خود قربان نماز کرده، خواهش نفس خود قربان روزه کرده، او کسی که
تکلیف محنت مکمل برداشت کرده به خاطر رضای الله، او باید در جنت باشه. هر دو با هم برابر نیستن. قرآن میگه لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنه، اصحاب الجنه هم الفائزون. خلاصه فیصله صاحبان جنت هم الفائزون، اینمی مردم کامیاب است، هم در دنیا کامیاب هستند هم در آخرت. در دنیا چرا کامیاب است؟ شما مؤمنا ولو که در هر قدر محنت باشه، هر قدر فقر تنگدستی هم شما را چیز مبتلا کرده باشد، دیگه مصیبت هم براتون آمده باشه، مریضی باشه، از هر طرف در دورنج باشه، خب بازم احساس میکنی که الله برام اجر میده. بزرگترین تکیه گاهیت است. از همون خاطر گاهی دست به خودکشی نمیزنی، گاهی هم. چرا؟ هر معامله را میگی که ایره به خاطر رضای الله متحمل میشم، الله اجرش میده. یا در دنیا هیچ کی نده، در دنیا خود آخرت خواست یا کامیاب هستند. اما دیگرها با وصفی که همه وسایل مادیشان برابر باشه، باز مضطرب الحال است، باز پریشان است. شما باور بر الله بکنی مردم ها خون میخوره، ولی در دنیای غرب چی حالت است؟ مردم رنج میبره، فضای اخلاقی را که میبینه، حالات که میبینه، کلگی اونجا مریض است. به خاطر که سکون و اطمینان زندگی، اصل زندگی آرام اونی را میگه که در قلبت سکون و آرامش باشه. اوی سکون و آرامش در قلب از وجود نداره. قرآن هم میگه اولئک هم الفائزون، اصحاب الجنه هم الفائزون، اصحاب جنت کامیاب است. او که در آخرت خو بر الله گپ است. لو انزلنا هذا القرآن، بس عجیب بیان قرآن میکنه با وصف قدر دلایل. این قرآن کریمی که اگر سری سنگ کو نازل میشد، آهسته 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 تاثیر قرآن کریم، تاثیر قرآن کریم، نصیحت قرآن کریم شاید در مغز سنگم داخل میشد. ولی تو انسان با وصف اینمی قدر بیان مؤثر قرآن کریم هیچ. لو انزلنا هذا القرآن، اگر ما روان میکردیم قرآن علی جبل بالای کو، لرأیته، تو میدیدی خاشعا، عاجز ترسنده، متصدعا که پاره پاره شونده است، من خشیت الله، از ترس الله تبارک و تعالی تو میدیدی. مفسرین مختلف توجیهات میکنه، میگه اول در اینجا الله بیان عظمت بزرگی قرآن میکنه که قرآن طور کتابی است. عظمتش چقدر است که اگر به کوها عقل داده میشد، استعداد و قابلیت داده میشد و بعد از او قرآن اثرش نازل میکردی، قرآن و قدر مؤثر بود که کوها با وصف سختی سنگایشان بالکل برای قرآن منقاد میشد، تاثیر دهش میکرد. لیکن شما انسانا با اینمی عظمت قرآن انوزم تالیره آماده برای پذیرش قرآن نشده. سرتون تاثیر کنه. امروز همی طور است مردم، قرآن هم میشنون، شد تو باور به الله بکن اگر این سرش داشته باشه. یک. دو، بیان ثقیل بودن و سنگین بودن قرآن میکنه که قرآن ثقیل است و عظمت و بزرگی پیغمبر بیان میکنه. قرآن آنقدر سنگین است، دعوت قرآن، تبلیغ قرآن، لیک با وصفی که خیلی سنگین است. چرا؟ با دست گرفتن دعوت قرآن جهان متوجه خود ساختن و هر کس هری تو فیر کردن، هر کس تو را آزار دادن. پیغمبر امی قدر سقل در گردن گرفته او تبلیغ کرده که اگر با کوها میگفت کوها ریزه ریزه میشد، لیکن انسان ها هیچ اعتنا نمیکنه. دو. سوم، ثقل سنگینی قرآن بیان میکنه که مشرکا میگفتن، در جواب مشرکا میگفتن چرا قرآن کریم یک مرتبه نازل نشد که کم کم نازل میشه. الله میگه قرآن کریم آنقدر سنگین است اگر نازل میشد یک مرتبه سری کو، یک مرتبه کو پاره پاره میشد. از همون خاطر است که پیغمبر علیه السلام در وقت وحی در عین زمستان که یک دم یخی می بود عرقا پایین میشد، ناقه پیغمبر جا به جا می نشست، استاده باقی نمیموند، اینقدر ثقل داشت این وحی. این سه ترجمه را مفسرین کرده. ترجمه چهارم و این راجح ترجمه معلوم میشه، کوها، سنگا، بوته، خاک، همه اگرچه به نظری ظاهری انسان گویا نیست، سخن نمیگه، شعور نداره، نه، قرآن میگه و این من شیء الا یسبح بحمده، هیچ چیزی نیست
مگر تسبیح و پاکی الله را به امرای صفت کمال بیان میکنه. تسبیح بیان کردن فرع علم است. که علم نداشته باشی هیچ چیز بیان کردن نمیتونی. معلوم شد که الله به هر مخلوقی خود، موجودی خود علم مناسب داده، تو نمیفهمی. خب به نزد الله زنده است و همون قدر علم داره. خیر چی مقصد است در اینجا؟ مقصد است که اگر ما قرآن روان میکردیم و کوها را مکلف به پذیرش قرآن، دعوت قرآن، عمل به قرآن میکردیم، آلی میدیدی کوها ریزه میشد. امو رقم که اراده داشت امو رقم میشد. خب ولی تو انسان از کو کدام سخت شدی. عیناً در سوره بقره در جزء اول ما و شما خواندیم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجاره او اشد قسوه. دلای بنی اسرائیل سخت شد. از چی کده؟ مثل سنگ، بلکه از سنگ کدام سختتر. چرا؟ و این من الحجاره لما يتفجرون. بعضی سنگا گاهی انفجار میکنه، لما يتفجر منه الانهار، از او میبرای روان میشه، جویا روان میشه. خود تو انسان هیچ چیز نشد. قرآن میشنویم از ما چی خیر دیده شد؟ اونجا تشریح داده بودم در ترجمه قرآن کریم که مردم سه طایفه میشه در مورد قرآن. اموی که قبول میکنه یکی منفعتش خیلی عام است، چشمواری خیرش دیگر روان میشه. یکی همون قدر است که چیسته کمک خیرش روان میشه. یکی دیگه چی است؟ بیخی فقط خودش فایده میگیره، به دیگه کسی هیچ فایده رسانده نمیتونه. فتشققوا. بس دیگه می قدر میشه که خود ترس برش پیدا میشه. سه قسم مردم ما در اهل قرآن داریم. یکی فایدهش عام است، چشمه وارث هر کس از پیش استفاده کرده. یکی کمتر است، یکی طور است که خودش فایده گرفته، متقی شده، کارهای خیر میکنه، لیکن به دیگران هیچ دعوت داده نمیتونه. اینجا این مؤمنا را الله آگاهی میده که مؤمنا اینطور کتاب در وجود شما داخل شوه، مطلبش، مفهومش، مقصدش نه در تو تغییر و تاثیر بیا و نه در جامعه انقلاب آورده بتانی. بسیار سخت است، این بسیار مشکل است. قرآن باشه تغییر نباشه، قرآن باشه انقلاب نباشه. چرا؟ زندگی دروز باید بالکل تبدیل شود. بالکل زندگی دیروزی تو قیمروز که در قرآن نشستی باید تغییر داشته باشه. در نمازی، در حرکتی، در اخلاقی، در مبارزی، در دعوتی، در دیانتی، در احترام و عزت مندی کردن کسی، کلش باید بالکل قطع قرآن تغییر بخوره. قرآن همونطور کتاب است، واقعا همونطور است. اگر ما واقعا گوش بگیریم این مطالب قرآن برای ما چی درسای عظیم میده و ما را چی جور میکنه واقعا. لیکن با تأسف که قرآن یکی از جمله عواملی است که خشیت الله را قلب انسان اضافه میکنه، او خشیت الله انسان میکشانه به سوی اعمال پسندیده، اخلاق پسندیده، عقیده درست. خب ما خواهید چیز هم نشده. و تلک الامثال نضربها للناس. اینمی مثالا الله میگه ما بیان میکنیم للناس، برای منفعت مردم، برای فهم مردم، برای درک مردم، برای از اینکه مردم بیدار شوه، هوشیار شوه. لعلهم یتفکرون، که مردمای خواب آلوده نباشه، به خاطر که یا تفکر کننده باشه، از تفکر کار بگیره. چی مانا؟ تفکر در قرآن بکنه، بعد از نفع بگیره از قرآن کریم، در هر آیاتش بپیچه، تدبر کنه، خوب سنجش کنه که قرآن چی برنامه را اعلان کرده، ما کدام نقشه را پیش ببرم، قرآن برم بگویه. خود تفکر وجود داره. ابن کثیر رحمت الله علیه نوشته میکنه که در اینجا امو مردم ها که قاری که تنها حفظ کرده و تدبر در قرآن نمیکنه، بازو مردم اینطور نیست که از این مزایای قرآن فایده بگیره. واقعا همونطور است. هو الله الذی لا اله آلی، بیان عظمت و بزرگی روان کننده قرآن است. قرآن چرا اینطور کتاب نباشه که حتی کو باید تاثیر پذیر باشه، متاثر شود؟ به خاطر که روان کده ذاتی که دارنده اینمی صفات است. کدام صفات؟ هو الله الذی، الله ذاتی است، لا اله، که نیست لایق بندگی و پرستش، حاجت روا و مشکل کشا، حاکم تشریعی یعنی قانون ساز، فرمان روای مطلق که گپش بیچونو چرا قبول شوه، الا هو، بغیر از یک الله، یک الله است که گپش بیچونو چرا قبول میشه، فرمان روای مطلق است. قانون حاکم تشریعی چیزی را حلال، چیزی را حرام، چیزی را روا، چیزی را ناروا کی میکنه؟ کسی دیگری را کرده نمیتونه.
مشکل کشا و حاجت روا کدام ذات است؟ الله. لایق بندگی و پرستش، تعظیم، سجده، رکوع، نظر، همه گپا که عبادت است کیست؟ الله هست، کسی دیگه قطع شریک نیست. عالم الغیب، چرا همی تو را الله است؟ دلیل داره. عالم الغیب و شهادت، عالم است به آن چیزی که پنهان است از نظر انسان ها، و شهادتی که حاضر است دیده میشه به نظر انسان ها. پیش الله کلگیش شهادت است، پیش ما و تو یک بعضی چیزا غیب است، بعضی شهادت است. عالم است بالای پنهان و چیسته آشکارا به نظر انسانی. هو الرحمن الرحیم، الله مهربان ذات است، دهنده نعمتای بزرگ است. الرحیم، دهنده نعمتای خرد است. الرحمن که خود ذاتش چیسته؟ صاحب رحمت است. الرحیم که سری مخلوق هم رحم میکنه. معناهایش در بسم الله الرحمن الرحیم تیر کرده بودیم. هو الرحمن که خو هر چیز پنهان و آشکارا را میبینه. باید نیت‌ها را، اراده را مکمل الله میدانه. یکی را فقیر میبینه، دیگر غنی، باید به فقیر چیزی بده، به غنی اج نده که ظلم کرده. الله میگه نه، رحمان است، مهربان است سر کل مخلوق در دنیا، خود رحم کننده است. رحمای خصوصی خدا برای خاص بندگای خود میکنه. هو الله الذی لا اله، الله همو ذاتی است که نیست لایق پرستش و بندگی الا هو، بغیر از یک الله. الملك القدوس، الملك پادشاه، همه چیز زیر سلطه و قدرت از او قرار داره. از او کده آمری فوق نیست، کسی بالا وجود نداره. القدوس، نهایت پاک از هر نوع عیب، هر نوع نقصان و عیب دیده نمیشه. السلام، که سلامتی دیدنده است، از ناحیه از او کسی هم متضرر نمیشه. کسی فکر نمیکنه که الله ظلم بکنه. یک معنای سلامی است، سلامتی دهنده است. هر کس مطمئن است که الله در حقی ما ظلم نمیکنه. یا السلام، سلامتی دهنده است، اوست که به کسی سلامتی میده از اینکه از عقاید غلط نگاه کنه شه، یا اوست که ملوث به گناه شوه. المؤمن، مؤمن است. المؤمن امان دهنده است از اموری که سبب خوف انسان میشه، امان میده به شرطی که به دستور الله آدم قدم بزنه. المهیمن، در پناه آورنده است بنده های خدا. یک مانا المهیمن، خود هم از اموری خوفدار نگاه کننده است. تو نیست که چیزی خوفدار برای از او باشه که او بترسه. یا المهیمن، پناه دهنده است بندگان خدا. العزیز، زبردست ذات است، شکست ناپذیری که ما و شما میگیم هر اراده و حکمش نافذ شده نیست اگر الله بخواه. الجبار، دو معنا داره، درست کننده خرابی هاست. کدام شکستگی که داره جبیره است، برش چی معنا؟ او را جور میکنه. یک معنا الجبار، صاحب شوکت است. المتکبر، صاحب بزرگی است، یعنی اصل بزرگی در الله تعلق داره. سبحان الله عما یشرکون، پاک است الله تبارک و تعالی از آن چیزی که مردم همراه الله حسدار میشماره، شریک جور میکنه. از هر نوع نقصان و عیب و شرک الله پاک است. سعی کنه صفات ثبوتی را زیاد ذکر میکنه، لیکن در سلبی که میرسه اجمالا میگه بس سبحان الله، بس الله پاک است از هر نوع عیب، نقصان، احتیاجات، شرک. اما هو الله الخالق، و الله ذاتی است که خالق است، پیدا کننده، آفریدگار که برش میگیم. البارئ، او که جور کننده است، ترکیب کننده. المصور، که شکل دهنده، صورت دهنده است. خب جورمو میکنه، ترکیب میکنه، پیدامو میکنه، تصویرامو میکنه، شکل میده. پس این کلش در پیش الله تعلق داره. تو انسان هستی، پیدا تو را کی کرده، اعضای تو را به این تناسب کی وضع کرده، نهاده، دست در فلان جای. اگر دست پایین در زانو می بود چطور میکرده که در سر نمیرسید؟ چرا کمر پایین میشه؟ عجیب ساختمان انسان است که تعجب کنی، ببینی، فکر بکنی، بی خیرات میمانی که الله تبارک و تعالی چی ذاتی است. تو را پیدا کرده، شکلم برات کی داده؟ خو انسان شکل الله داده، اعضا الله برات ترکیب کرده، تو را الله پیدا کرده. چرا امی بنیه علاداد خدا در پیش مخلوق معجوز، نعوذ بالله، مخلوق عاجز پایان کرده، رویستی سجده میکنی در پایای مردم، پسکایی میری. باز زنده را بگذار از مرده در قبر، پسکایی روان است.
پیشانی با عظمت دیتا میگیری در سری خاک قبر مانده را ایستی. عجیب نیست؟ ببینید شما یک دفعه تصویرها را. همین مردم خود مؤمن میگه الله به می خاطر انسان پیدا کرده که به خاک سجده کنه، به مخلوق عاجز که هر روز در تشناب رفته نیست به او سجده کنه. عجیب نیست؟ چقدر جفاست. واقعا که شرک واقعا گناه نبخشوده نیست. بالکل که آدم توبه نکنه بعد نبخشه. عقل تقاضا داره، وجدان تقاضا داره، عرف تقاضا داره، نقل تقاضا داره که شرک بعد بخشیده نشه. تو انسانی با عزت و شرافت الله پیدا کرده باز میری چی کارا کرده رایستی؟ از همون خاطر است که شرک قرآن تکاد السماوات یتفطرن منه، قریب است که آسمان ها بترقه. این گپ است؟ الله اینطور ذات است و تو میری در دیگه جای؟ له الاسماء الحسنا تنهایی صفات نیست، تنهایی ناما نیست. له الاسماء برای الله تبارک و تعالی اسماست، لیکن الحسنا شایسته نامهای خیلی بهتر و کلش اسمای خوب است. حسنا ایره میگه که قدیم است، تو نمانده، الله مانده شه. حسنا به خاطر میگه که به هر نامش طلب بکنی الله اجابت میکنه. حسنا به خاطری است که الله متصف به می صفت است، اما طور نام نیست که مفهوم واقعیت نداشته باشه. حسنا اینه میره میگه یسبح له ما فی السماوات. خلاصه سخن چی برات بگویم؟ تسبیح بیان میکنه، پاکی بیان میکنه له برای الله، ما آن چیزی که فی السماوات در آسمان هاست، مخلوقاتی که در آسمان ها وجود داره، کدام مخلوقی که الله پیدا کرده پاکی الله را بیان میکنه. والارض آن چیزی که در زمین است کلش پاکی الله را بیان میکنه، یا قولا یا حالا، یا در زبان بیان میکنه یا حالتش تقاضای بیان پاکی الله است. و هو العزیز الحکیم. الله زبردست ذات است، میتونه امی نظام خدا امی عقیده را سری کلگی جبران بپذیرانه، لیکن الحکیم حکمت والاست. حکمت والاست نمیکنه اینطور. حکمت تقاضا میکنه که مردم مختار باشه که کدام راه را تعقیب میکنه، که به هر کدام پاداش داده شود. باز جنت و دوزخ به کی داده شود؟ اینجا باید میدان امتحان باشه و بعد از او چی شود؟ نتایج مرتب شود. آیات را آخری سوره حشر است. در حدیث میاد کسی که هر بیگاه اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم 3 مرتبه بخونه، بعد از این آیات را بخونه، 70,000 ملک چی میکنه؟ برش استغفار طلب میکنه. اگر بمره ای در جنت است، اگر بمره امی شب ای در جنت است. ملائک در خدمت تو میاد. خمرات از تلاوت یادتان باشه، سورت ها که فضایلش میاد، آیات ها که فضایلش میاد. این محض در زبان خواندن نیست که محض لبا را شروع بده، این خواندن که در مفهوم و معنای از او عمیق نظر بکنی و تاثیر امی صفات در تو پیدا شود. اونو وقت باز امی طور ثوابا داره. این مردم فریب میخوره که بس محض لبای تشور بده اینی قدر ثواب داره. مطلبی از این را بدانی، سرش عمل بکنی، باز بعد از او این ثوابا برات است. الله توفیق بده بر ما. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. Stop.
پکې توحید هم دغه تلاوي دي شتا پکې توحید هم دغه تلاوي دي هم پکې جهاد ستر نورانو ماده ستر نورانو ماده کله چې راغله په دنیا کې لرحمان نومه د قرآن نومه د قرآن نومه د قرآن نومه د قرآن ستر نورانو ماده ستر نورانو ماده کله چې راغله په دنیا کې لرحمان نومه د قرآن نومه د قرآن نومه د قرآن نومه د قرآن دا د اسمانونو نظم کې تنازل کړه شو دا د اسمانونو نظم کې تنازل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. این سورت به نام سوره ممتحنه یاد میکنه یا ممتحنه، اردویش آمده. سوره ابتلام برش میگه. ممتحنه به خاطر میگه که در پشت سر واقعی هجرت زنا میه که از مکه مکرمه هجرت میکردن بعد از اینکه صلح برقرار شده بود در بین مسلمان ها. زنای مسلمان که وقتی چون در صلح حدیبیه قرارداد امضا شده بود امرای کفار که هر کسی که از کفار اسلام قبول میکنه بدون رضامندی اولیایش او را مسلمان ها پس در دست کفار بده، پس در دست کفار تسلیم بکنه. در این جمله زنا هم الحمدلله مسلمان شدن و خود رساندن در مدینه منوره. قانون خود تقاضا میکرد که یارا پس رد بکنه. اوی بسیار مصیبت دشوار بود. مرد توان و طاقت داره، توان و طاقت بندیخانه را لطکو و زدن. زن بیچاره چی بکنه؟ خب الحمدلله که در او قرار داد تنها مسئله مردا ذکر شده بود، زنا هیچ تذکرش نشده بود. پیغمبر علیه الصلوة والسلام حالات زنا را دید که یا خو ایمان آورده پس دوا تسلیم کنیم میکوششانه. گفت نه، ما در قرارداد خود زنا را قطعتان نگفتیم پس رد نمیکنیم. خو لیکن امی گریختن از یک منطقه در منطقه دیگه صورتهای مختلف داره. کسی میره هدف دیگه داره، کسی عاشق است سری کسی به خاطر چیست اینجا روزگار خیلی قید شده، رقم عوامل می داشته باشه. الله تبارک و تعالی به خاطر که امتحان کنه که زنا به خاطر رضای الله قدم گذاشته باید پیغمبر امتحان کنه. سه قسم امتحان پشت سر بر ما میایه. زنا را امتحان میکنه و بعد از او وارا پس رد نمیکنه برای کفار. و امی قاعده است، از امو خاطر است که در دین مقدس اسلام زنان اهل کتاب مسلمان نکاح میتونه، اما زنای مسلمان اهل کتاب نکاح نمیتونه. زن طبیعتی نرم داره، میپذیره زود. از او خاطر عالیم مردمای ما بیچاره خودشان از دیگه طایفه ها هیچ زن نمیگیره، خود دخترای خود تقدیم کرده به طایفه های دیگه است. او بیچاره را که 4 روز بعد بری 4 روز بعد بری که اینی قدر سنگ در پیشانی خود مانده. اینی مردم است، اینی مردم همین مردمی که بنده هوا و هوس و ساز و برگ دنیا است. هوا و هوس ساز و برگ دنیا. دیگر روز میبینه اینجا خود چادر کلان پوشیده، دیگر روز میره که اونجا پتلون در جانش است، چرته در جانش است، بعد دیگر چیزام نیست. اینجا نماز میخوان اونجا میره که اوهو بوتل شراب وجود داره. زن بیچاره چی کنه؟ کم زنا پیدا میشه که واقعا و میتور مقاومت بکنه، مبارزه بکنه. بس یک اولادش که پیدا شد که بیخی شوهرش کافر هم باشه قطعش زندگی میکنه به خاطر اولادی خود. تا وقتی که حقیقت دین آدم نفهمه باز همه چیز برای آدم در مقابل دین خیلی ممتاز معلوم میشه. خب که حقیقت دین آدم بدانه باز هر چیز در مقابل دین برات بسیار حقیر معلوم میشه. دین برات معتبر معلوم میشه او باید معتبر باشه. این سورت 91 سورت است که قبل سوره نساء و بعد سوره احزاب نازل شده. سورت مدنی است، ارتباطش قطع ما قبل. در ما قبل الله امر کرد به مؤمنا که براءت بکنه از منافقین، از کفار.
در این جمع الله تبارک و تعالی ذکر میکنه براءت از یا. اون جمع الله تبارک و تعالی امر کرده بود مؤمنا که براءت کنه، این جمع اعلان براءت است. یا در ما قبل الله اقسام مؤمنا را ذکر کرده بود، در اینجا اقسام کافرها را، که کافرها چند قسم است. در اولش الله تبارک و تعالی امر میکنه قطعی مردم تعلقات روابط دوستی تان بکنی. وجه چی بوده؟ وجهی بود حاتب ابن ابی بلتعه رضی الله عنه، صحابی بدریست، خانوادهش در مکه باقی مانده، خودش در مدینه منوره است. پیغمبر علیه السلام وقتی که مکه را فتح میکرد اینجا انتظام گرفت، تیاری گرفت و امر کرده بود که اهل مکه خبر نشوه. قبل از اینکه وا خبر شوه ما مکمل انتظامات جنگی خود آماده کرده باشیم و خود رسانده باشیم. حاتب ابن ابی بلتعه رضی الله عنه به یک نیت خاص، نه به خاطر که خیانت با الله و با رسول الله و با دین الله بکنه، به این خاطر که اگر جنگ در مکه بچسبه اینجا کسانی که اونجا خانوادهش است اگر پشتیوان و اقارب دیگه داره خواست پیشش دفاع میکنه. من شخصی هستم که هیچ کس اونجا ندارم. در بمجرد چسبیدن جنگ اول مصیبت خانواده ما میبینه. به این خاطر که من یک راه برای احسان بالای کفار داشته باشم، بیا دیگه یک خط روان میکنم برای از که از این حالت آگاه کنم شه. حاتب ابن ابی بلتعه رضی الله عنه فکر میکرد که این پیغمبر الله صادق است او چیست کامیاب، حتما کامیاب میشه، خط ما تاثیری نمیکنه در مورد ازی که مسلمان ها ضرر ببینه. این نیت کرده بود. او کی خط داده بود؟ نعوذ بالله یک زن سازنده بود به نام ساره که در زمان جاهلیت هم بیت رقص میکرد، مردم برس پوشید. در این موقع آمده بود در مدینه منوره پیش پیغمبر علیه السلام، باز گفت که من خود او وقت جوانی داشتم و اینطور بود، آلی مرا هیچ کس یادی مرم نمیکنه. پیغمبر علیه السلام به خاطر ازی که یک احسان قطعی بکنه و صحابه امر کرد که برای یک چیزی جمع کنه. این که پس روان میشد، حاتب ابن ابی بلتعه رضی الله عنه خط برش داد. او این قدر ماهر بود که خط گرفت در چی؟ در گیسوی خود چی کرد؟ پرت کرد. یا در دیگه جای امو بود که پیغمبر علیه السلام علی رضی الله عنه رقت یک صحابی دیگر روان کرد که الا در فلانه مقام خاخ زن شما گیر میکنه و خط از پیش بکشی. زمانی که رفتن که راستی زن امونجا روان است، برش گفت خط بکش. گفت خط من نیست. تلاشی کردن خط معلوم نشد. آخر علی رضی الله عنه برش گفت که کالایت لچ میکنیم اگر تو خط ندادی. ترسید، خط کشید. خط پس به پیغمبر علیه السلام آورد. زمانی که پیغمبر خط خواند عمر رضی الله عنه موجود بود. درخواست کرد، گفت یا رسول الله اجازه نمیدی که سری منافق ما ببرم؟ پیغمبر علیه السلام گفت نه، این صحابی بدریست. بعد از او طلب کرد شد، از پیشش پرسان کرد. این کل جریان کما هو که در دلش بود امور رقم به پیغمبر پیش کرد. چی کرد؟ بیان کرد. پیغمبر علیه السلام گفت اما صاحبکم فقط صدقه، رفیق شما بالکل راست گفته، چیزی که گفته امیطور بوده. از او خاطر الله از این معافی کرد. لیکن قرآن قانون روان میکنه که این خو یک معامله بود، لیکن اسلام یک زمانه خیلی طولانی را در مقابل کفار داره. در این زمانه های طولانی همچنان معاملات پیش میشه، همچنان حوادث و واقعات پیش میشه. خو یادتان باشه که با تخریب مؤمن و اسلام شما ادناترین امری را انجام نده. در جایی که میبینی که مسلمان در خطر میفته، شما امی ادناترین امکاری امرای کافر نکنی. اگر کرده باز در حقیقت دعوای ایمان نکنی. این سختترین آیت است. این آیت ها را بخوانی، باز یک تعداد مردم از سرنوشتش شما چی بکنی؟ مقایسه کنی که در کدام حد قرار دارن. اوی که روزمره مکمل محنت و زحمتش برای خدمت کفار است، نعوذ بالله، و مسلمان و برادر مسلمان و خواهر مسلمانه آبرو و عزت و دینش پایمال کردن است. او مردم چطور دعوا بکنه؟ چطور دعوا بکنه؟ چطور در مقبره مسلمانات دفن شوه و چطور ملا باشه که جنازه شو بخونه؟ کسی که کل عمر خدا در خدمت امچو کفار نعوذ بالله قرار داده. دعوای اسلام میکنیم. دعوای اسلام همینطور است. بچه خدا میدید قرآن نعوذ بالله ورق مینداخت، دشنام میداد، در چتلی مینداخت، بازم بچهش بود.
بچه جان برش میگفت بیا درس بگی از اسلام. دین روز تیر نکردیم، آیت تیر نکردیم. لا تجد قوم چیسته یودون من حاد الله و رسوله. دوستی با اوتر مردم که مخالفت الله و رسوله میکنه. جنگا پدری خود ابو عبیده رضی الله عنه قتل نکرد. او را میگه صحابه پیش از یا فقط اسلام و عقیده معتبر بود، دیگه گپا نبود. بله در چوکات اسلام در کارهای دنیا قطعش همکاری مصاحب روش نیک پدرش بود، اما در کار دین نه. که مقابل شدی باز مقابل شوه. امروز امروز یک کسی که کلی عمر خوده، کلی عمر خودش، دخترش، بچهش، کلی خانوادهش دمی خدمت باشه، شما بگوید دیگه هر روز مردم رو قروان میکنه چطور میشه چطور نمیشه. به الله قسم خودت میدانی، اینقدر گپ به الله قسم تو میدانی. از ما فتوا طلب نکو، تو مسلمان نیستی، نور ایمان در قلبت نیست که تو کدام کارا میکنی. همین قدر گپ خو کلیتان میفهمی که اگر در کدام کاری که ولو قطعی مسلمان باشه که ضرر به مسلمان دیگه داشته باشه اونجا درست است همکاری کردن. مسلمان است او هم مسلمان است، خب کاری تو سبب ضرر به مسلمان دیگه میشه، برای تو کار جایز است یا ناجایز؟ از ما سوال میکنه رقا روان کو، جنابا موقع غیرت هم نداره، از دروغ رقا روان میکنه. گاهی کسی عمل استشهادی را سوال میکنه، گاهی یک چیز. جناب تو در میدان هستی، والا طفل امروز میفهمه که همکاری قتل کفار چی معنا داره، چی مفهوم داره، چی طور است چی طور نیست. کلگی میفهمه. این قدره قرآن امروز برای ما میگه، نقشه را میده که ما چه قسم حالت بود. یک صحابی بدری با یک خط روان کردن، الله این قدر آیات روان میکنه. این درس عظیم برای امت آینده است که امت آینده چقدر محتاط باشه، که کمک و مساعدتش همراه کی باشه. باز خود گل میزنیم، شیطان برای ما بگوی راه ها را کشیده رایسته. نه دیگه تفصیل نمیدم. یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده تقاضای ایمان است، ایمان امیره تقاضا میکنه. لا تتخذوا جور نکنه عدوی دشمنی مرا و عدوکم دشمنی خودتانه. دشمنی مرا دشمنی الله همو کسی است که در تخریب اسلام کل برنامه های خدا پلان گذاری کرده، روزمره پول مصرف میکنه، جنگ میکنه، تبلیغات میکنه. کی نمیشناسه؟ کیسته؟ دشمنی الله. یک و عدوکم دشمنی خودی شما. نمیگذاره که جوانایتان درس بخونه، تعلیم بکنه. نمیخواه که شما صاحب کار و روزگار شوه. نمیخواه که برای شما خود رجوع به آبادی وطن کنه. نمیخواه. دشمنی خودتان هم است. در بدر شدیم یا نشدیم؟ مالی در بدر شدیم. سابق نه مؤسسه بود نه کدام اینجا بود. امی مردم افغانستان بود کل دهقانی در زمینای خود حواله بود. نانام زیاد بود، میوام زیاد بود، آرامیم زیاد بود، هر چیز زیاد بود. امروز دست گدایی را به کفار پیش کردیم. فریادی ما در کجا برآمده؟ الله دیگه هم ذلیل میکنه ما را که ما اتفاق نمیکنیم، ما فکر نمیکنیم، سنجش نمیکنیم که جنگ تاکیه، برادر کشی تاکیه، نفاق تاکیه، تنظیم بازی تاکیه، نجات پرستی تاکیه، مذهب پرستی تاکیه. بیا یک جای شوید. چه نزاع داریم؟ تاکیه. دشمن خدا نمیشناسیم. کی نمیشناسه دشمن خدا؟ عالم که ما نشناسیم. دشمنی بنگی برالا که تو مردمای خفته را بیدار کرد که بیخی سالا خفته بود. قرآن تو را در میده. به در دادن ازو چی مربوط است به در دادن ازو؟ ها؟ تو نفهمی، عالی هم نفهمی. نگیری شما عدوی دشمنی مرا و عدوکم دشمنی خودتان اولیاء به دوستی. دو معنا داره. اولیاء به دوستی نگیری، او را رازداری خود جور نکنه، تعلقات و روابط قطعش پیدا میکنه. او به این نیت تعلق نمیگیره که برای تو چیزی منفعت برسانه، تا که از تو نبره، تا که تو را خراب نکنه. امروز در بدر شدیم، در بدر. یک مثال براتون میگم مردم، یک مثال براتون میگم. سالا شده بود در افغانستان در کدام مسجد یا در تکیه خانه انفجار یا زدبازی شده بود؟ در عراق شنیده بودی؟ چرا؟ تا دین روز نه سمت شمال بود نه جنوب، نه پشتون بود نه تاجیک،
نه ازبک بود نه هزاره. تا دین روز هیچ چیز نبود. امروز چرا هست هر چیز؟ قرآن میگه لا تتخذوا عدوی، نگیری شما دشمنی مرا و عدوکم دشمنی خدا. اولیاء به دوستی اولیاء وارا کارسازی خود زمواری خود جور نکنی که ولای نمیاد زمواری ماسته. خیر است اگر هر مصیبت میاد در افغانستان این مردما میمانا میاد هر چیزی ما را جبیره میکنن، نکنی. تلقون الیهم بالمودت اولیاء. 3 صورت اولیاء است. تو روز براتون وعده کردم 3 صورت دوستی است. اول صورتش هر کاری کفار عقیدهشان عملشان خوب بدانی، بالکل قطع از و هماهنگ استی، بالکل کفر است. بلکه کارایشان خوب نمیبینی لیکن در کارای کفری و شرکیشان کمک میکنی، باز گناه کبیر است. 2 سوم امی کافر مقام و عزت میدی، بالا میشانیشه، بالا میتراشیشه، معاشیشه از اون معاشش دلاریست یک لک دلار. از زبدترین افغانی ما 20,000 دلار نمی باشه. حالا که کار از او را مقایسه کنی زمین آسمان فرق داره. قرآن برات میگه اولیا نگیشه. این آیت شامل این گپام است. عمل، رسم، رواج و آن چیزی که مخصوص دینی از واسطه او کارا را کسی دیگه انجام نده. نه کریسمس تعظیم کنه، نه نوروز تعظیم کنه. این مردم ها بار سوال میکنه، میگه روز نوروز چیست؟ تو مردم روز نوروز مثل اینمی روزواری است. امروز تو ماهی خریده ای؟ نه. به خانمت کالا برده ای؟ نه. به خیشت شوله روان کرده ای؟ نه. از بازار جلیبی آورده ای؟ نه. افت میوه جور کرده ای؟ نه. در کدام زیارت رفته ای؟ نه. کالای نو جور کرده ای؟ نه. اینمی روز نوروز است. کسی که خلاف اینمی طور میکنه او قطعا مشابهت با مجوس داره و او از جمله زردشتی ها شمار میشه. من نمیگم محمد رسول الله میگه صلی الله علیه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم. او حنفیا خدایی مورد آن قدر فتوای بالا داره که پرسان نکن. بیا باز سوال میکنن، باز سوال میکنن. قرآن برات میگه نگی دشمنی مرا، دشمنی خودی اولیا به دوستی نگی. چیزی کارای از او زردشتی ها کده امروز بسیار اضافه شده. گپا او زردشتی ها در قبرها نمیرفت، در قبرها سجده نمیکرد، جنده را بالا نمیکرد. امروز از واکد قدم بالا شده، جنده بالا میشه، به سطح رسمی حکومت علما موجود میباشه. از کی گله کنی؟ داد میزنیم اسلام هستیم، مسلمان هستیم، هویت و شخصیتی مستقل داریم. دروغ چرا میگی؟ بگو اسلامی مختلط، چیزی از بودایزم، چیزی از هندویزم، چیزی از آتش پرستا، چیزی از بدعت پرستا، چیزی از اوجا کلش یک جا کردی به نام اسلام نام گذاشتی. اینطور است. اسلام تقاضای استقلال میکنه. قرآن برات میگه تلقون الیهم بالمودت، شما پیش میکنی برای ازوا بالمودت به دوستی. شما پیش میکنی دوستی را یک مانا، شما پیش میکنی برای ازوا رازایتانه بالمودت به خاطر دوستیتان. اینجا مراد اینجا چیسته؟ الله میگه شما اینطور کارا را نکنه که او رازایتان افشا کنه برای ازوا. چرا؟ به خاطری که ولی ما قطعش دوستی داریم، همین قدر کار خوب بکنم. خیرت است، معاش مرا بالا برده. به هزارها نفری مسلمان ما استخدام شده و کل عمر همی کارا را کرده رایسته، کل عمر. وقد کفروا بما جاءکم، الله علتش بیان میکنه و خو انکار میکنه بما، به او قرآنی که جاءکم برای شما آمده، به او پیغمبری که جاءکم برای شما آمده، من الحق که او پیغمبر واقعیت داره، امو قرآن کتاب دین واقعیت داره و میپذیره قطع میالی نمیپذیره. یخرجون الرسول، میکشن پیغمبر و ایاکم، میکشه پیغمبر و ایاکم، شما را هم میکشه. چرا میکشه از خانه هایتان؟ مجبور به هجرت میکنه. ان تؤمنوا بالله ربکم، صرف به خاطری از اینکه شما ایمان به الله دعوا داره. او طور اللهی که ربکم مالکم متصرفیتان است، جرمیتانی نمیسته. امروز زندانا پر شده در کل ممالک اسلامی. به خاطر چی؟ تو چرا حرکت داری؟ چرا مجاهد هستی؟ چرا دفاع از دین میکنی؟ خلاص ما خیران ماندیم، خصوصا در بعضی مملکت ها که جناب قاضی ها چطور قید میکشه، چطور قید میکشن. این قاضی مچم هیچ البته نمیگه که منکر و نکیر داریم، پشتی سر میریم از ما سوال میشه.
قرآن میگه نمیخواه و پیغمبر از مقامش کشیدن صرف به خاطر از که ایمان به الله داشت. ایمان به الله دیگه نزاع نداشتن، نه پلوانشان یک شریک بود، نه زمین، نه دکان، هیچ چیزام نه، فقط اینو میقدر گپ بود. ان کنتم خرجتم جهادا فی سبیلی، علی قرآن تقاضا میکنه از این خاطر. عجیب گپ است، تو برآمده به خاطر جهاد در راه الله. این کنتم اگر شما هستی خرجتم برآمده از وطنایتان جهادا به هدف جهاد فی سبیلی، او جهادم در راه ما میکنه، وطن اعلا کردی به خاطر جهاد در راه ما، و بعد از دوستی را قطعی میکن. مجاهدین بگوینی تا دین روز چرا جهاد میکرد؟ روز چی بود؟ کافر بود یا غیر کافر؟ امروز چطور دیگه کافر؟ و ابتغاء مرضاتی، به خاطر طلب رضامندی ما. شما اگر جهاد میکنید چطور قطعی طور مردم شما رابطه و تعلقات دوستانه را برپا کردی؟ تسرون الیهم بالمودت، شما پنهان مینویسی روان میکنه بر سویشان بالمودت، با دوستی کردن خیرخواهی از واره میکنه، با خیرخواهی بر از خط روان میکنه. الله چی میگه؟ و انا اعلم بما اخفیتم. الله اکبر. الله میگه من میدانم با او کردارا کارایتان، او رازایتان که شما پنهان کرده. تو از الله چطور پرت میکنی؟ از ما پرت کردی، همسایت هستم، قریبیت هستم، برو هر چی که کردی. از الله چطور پرت میکنی؟ چطور پنهان میکنی؟ و من یفعله، الله چی میگه؟ جزای سخت است، اینطور نیست. و من یفعله، کسی که این کار انجام میده، پنهان دوستی میکنه با امرای کفار، نعوذ بالله، کاری را میکنه که به ضرر مسلمان تمام میشه. قرآن میگه از جمع شما که مسلمان هستی جهاد هم میکنه، اجرت هم کرده، این کارا را میکنه. خب اگر این کار کرده فقط ضل سواء السبیل، راه حق مکمل تر کرده، گمراه شده، ایرا را اله کرده، دیگه طرف رفته، واقعا دیگه طرف رفته، ضد کار میکنی. مسلمان عضویت بود، عضو بدنیت بود، تو عضو بدنیت قطع کرده رایستی. این طوری آدم هم کسی دیده که عضو بدنی خود قطع کنه؟ یسقفوکم، این کفاری طور نیسته اگر شما را سرطان کامیاب شا بیا به شما را. سقف میگه با بسیار زیرکی شما را زیر آوردن، یا بسیار تاکتیکا کار میگیره که شما را مغلوب کنه. یکونو لکم اعداء، باز می باشه براتان یک تیکه سخت دشمن. دگیرش که رفتی اوهو. و یبسطو الیکم ایدیهم، دست درازی میکنه، پیش میکنه، دراز میکنه با سوی شما دستی حمله خدا، چور چپاولی خدا، که مقصد یک دفعه دستش بالا شود. و السنتهم، زبانای خدا، بسوء تکلیف رساندن، اذیت و ضرر رساندن، یا از یک نوع ضرر دریغ نمیکنه. تبلیغات هم میکنه، بدگویی هم میکنه که دستش عملی بر شوه، بالا شوه، کامیاب شوه، باز ماندنیت نیست. قرآن برات میگه و ودو، خو اصل چی گپ است؟ و ودو دوست داره لو تکفرون، که شما هم کافر شوه، نظام دموکراسی جانه قطش قبول کنه. با اصل گپ اینم اینجا است. دموکراسی را قطش قبول کن، خیر و خلاص. دموکراسی را قطش قبول کن. ملاهای ما کاچی میکنه دانی خدا دموکراسی اسلامی. عجیب گپ است. یردو با هم جمع شده میتونه. اسلام حکمت الله را میگه، دموکراسی حکمت مردمه. در بین اردوش فرق است. چطور این را یک جای کنیم؟ لن تنفعکم ارحامکم، نفع نمیده براتون روابط و تعلقات نسبی شما، ولا اولادکم، نه اولاد شما، به خاطر اینمی تعلقات نسبی و اولاد شما رقم کارا کرده رایسته. عجیب است. روابطی تانه ولا اولادا را چطور کنم؟ ولا او خب بچه خالیم است، بچه عمیم است. خب الله چی میگه؟ یوم القیامت، در روز قیامت اج نفع برات نمیرسانه، نه اولادت نه یک قاربت. یفصل بینکم، دو معنا داره. الله فیصله میکنه در بینتان. اونجا امر الله آمد، اونجا تعلقی رشته داری. کدامش ترجیح دادی؟ تو بنده الله بودی یا بنده رشته داری؟ کدامش بودی؟ یک ترجمه. دوم، یفصل، جدا میکنه بینکم، در بین شما. یکی اینجا یکی از دیگر دفاع میکنه، پشتیبانی میکنه. نه، اونجا با هم جدا میشه. هر کس عمل خودش، کرداری خودش، باز معلوم میشه که چی گپ است. والله بما تعملون بصیر، الله با اون چیزی که شما میکنی انجام میده خب بیناست. قد کانت لکم اسوه حسنه، چرا اونجا خلاف میزنه که ما ملت ابراهیمی استیم؟ دروغ چرا میگی؟
اگر ملت ابراهیمی است بیایی که نقشه زندگی ابراهیم خلیل الله را براتون پیش کنم. دمی مورد چطور نقشه داشت؟ قد کانت لکم یقینا هست برای شما اسوتون نمونه پیروی کردن، حسنتون خیلی بهتر، کامیاب پسندیده. حسنه اینجا نمونه که واقعا انسان در کامیابی میرسانه. فی ابراهیم در ذات ابراهیم خلیل الله والذین دعو کسانی که معه امرای ابراهیم خلیل الله بودن چی برنامه داشتن؟ چی نقشه زندگیشان بود؟ از قالو در آن وقتی که گفتن لقومهم، اول به قوم خود اعلان کردن. چی گفتن؟ انا براء منکم، ما بیزار هستیم از خود شما. چرا؟ به خاطری که کفار هستی، ولو که پدر بچه کاکا بچه ماما بچه خاله ماستی، قطعا از خود شما به خاطری که مشرک هستی. و مما تعبدون، از آن چیزی که شما عبادت میکنه، من دون الله، بغیر از الله، از معبودای تانام بیزار هستیم. بس خیر و خلاص. کفرنا بکم، منکر شدیم، انکار کردیم از معبودان شما و از خود شما، از اردویش. و بدا بیننا، واضح شده در بین ما و بینکم، در بین شما، العداوت و دشمنی، والبغضاء کینه، در بین ما و شما پرتافته شده بدن به طریق دائمی. بسم الله الرحمن الرحیم. حتی تؤمنوا بالله وحده، تا وقتی که شما ایمان به یک الله بیاره، وحده، یکی یک و یگانه است، مستحق عبادت تنها اوست، تا که موحد نشده بس. قرآن برای ما میگه در صورتی که کسی عقیده توحید داشته باشه ترک نکوشه، مقاطعه قطعش نکو. توحید که داشت، اما اگر توحید نداشت بس دیگه مقاطعه بکو. از امو خاطر است که براءت خاص است برای مشرک و کافر از پیش براءت کو. لیکن اگر کسی فاسق و گناهگار است قطعی از واه هجران میاد، ترک کلام میاد، خب براءت نمیاد که تو اعلان بیزاری از پیش بکنی. اعلان بیزاری از پیش نمیکنی. فرق است بین هر دو.
عقیده اینقدر مهم است. شرک کدام چیز است؟ ابراهیم خلیل الله و کسی که امرش بود اعلان به قوم کرده. یاران امیتور مرد داره استاد شدن اعلان کردن ما میتونیم؟ قوم مکمل در مقابل استاد میشن سنگر میگیره، نه مرده شریک کنی، نه تا زنده بکشیشه. تو حالی چطور میکنی؟ تو کدام را تعقیب میکنی؟ یک نفر برای ما آمد گریان هم میکرد، خیرت است. والا موریس ما رفع الیدین کردم، باز مردم قریب لط کرده بود، باز ما را گفت که اگر رفع الیدین ترک نمیکنی ما تو را میکشیم از مسجد. ما چطور کنم؟ ما گفتم قدر مهم خو نیست رفع الیدین که تو بکنی نکنی، خود نترسی. اگر این به این نیتی که ترس از یاد داری، اگر به این نیت میکنی باز برات نمیگم که ترک کو، رفع الیدین تبکو که ایمان ثابت شود. اگر نه که به این خاطر میکنی از یا نمیترسی، همونطور دعوت دروان است، قطشان جر و بحث داری، خود تنها به خاطر ازی که برای چند روز که مولا را بگو که حدیث بخوان که یا بفهمه این جهال، این مردمایی که نمیدانه یا بفهمه، یا به خاطر فهماندن اگر ترک میکنی باز پروا نداره. خو ابراهیم خلیل الله طور نبود، مرد وارد استاد میشه میگه از ما و شما متارکه، خلاص قومی خدا. قرآن میگه با ملت ابراهیم خلیل الله هستیم. چه رقم با ملت ابراهیم خلیل الله هستیم؟ دوستی با مشرک میشه یا براءت با مشرک میشه؟ کدامش؟ اینجا براءت از مؤمن است. شما موحدین کس در مسجد نمیمانه، در مسجد که خانه عبادت الله است و اذن عام داره که هر کس در باید نماز بخونه. یک روز از شما سوال میکنم، یک روز از این مسجد کدام گروه دیگر منع کرده؟ برادر شیعه ما میاد در این مسجد نماز میخونه، کدام روز منع کرده در مسجد سنی؟ قطعا منع. یا سنی رفته در مسجد شیعه منع کرده؟ خود شما را منع میکنه، میگه شما در مسجد نبی. چرا؟ به خاطر که عمل به حدیث پیغمبر میکنه. عقیده توحید است. عجیب نیست؟ قرآن چی واقعیت را بیان میکنه امروز؟ و رابطه و تعلقشان با مشرکین هیچ گپی نیست. چرا نیسته؟ شما خب بگوی تو نماز میخوانی نمیمانه، او زن میایه در پتلون چوتر قولایش لوت کدام گپ است از مؤسسه است، اینجا پیچکاری کرده رویست تفلاره صحیح است؟ مرکز کلینیک جور کرده شه، من نمیکنه شه ها؟ خب شما این حالی مقایسه کنید ببینید که یا چرا دشمنی با دین الله داره، چرا اینطوره؟ خب الا قول ابراهیم علی ابیه، بله ابراهیم خلیل الله برای شما بهترین نمونه اقتدا و پیروی بود که از او پیروی بکنه، مگر در قول ابراهیم خلیل الله در کلش پیروی بکنه، خود این گفتارش پیروی نکنه. چرا؟ این گفتار در شریعت ما اینطور نیست. ما در شریعت ما برای مشرک استغفار طلب کرده نمیتونیم، او در او زمان بوده. یک الا قول ابراهیم، مگر در گفتار ابراهیم پیروی از او نکنه، لابیه که برای پدری خود گفت لاستغفرن، خامخا بخشش طلب میکنم لک برای تو، و ما املک لک من الله من شیء. سر از اون میگه که پدر اگرچه پدرم هستی، چون عقیده ما و تو با هم تفاوت داره، ندارم در اختیار ندارم لک برای تو من الله از جانب الله من شیء، چیزی را هم در اختیار ندارم، خب فقط استغفار طلب میکنم. خب ابراهیم خلیل الله اصل استغفار به خاطر طلب کرده بود که مأمور نبود که برای مشرک استغفار طلب نکنه. یک دوم جواب با ابراهیم خلیل الله معلوم نبود که دمی کفر خود باقی میمانه، از خاطر استغفار طلب میکنه. دو سوم وعده کرده بود، نظر کرده بود ابراهیم خلیل الله که ما برای پدری خود استغفار طلب میکنم. چهارم جواب مفسرین میگه که استغفار اینجا سبق هدایت میخواه، ما برای تو استغفار طلب میکنم. چی مانا؟ طلب هدایت از الله میکنم که سبب مغفرت تو شوه، سبب مغفرت. لیکن باز در اون صورت استثناء صحیح نیست. باز استثناء در وقتی صحیح میشه که ای استغفار در مو حالت معنای اصلیش گرفته شود. یک ترجمه بود. دوم ترجمه الا قول ابراهیم، آلی استثناء از ابراهیم خلیل الله است. یا از چیست استثناء؟ از اسوه، یا از اسوه بود پیش که گفتیم، یا از خود ابراهیم خلیل الله. باز اینطور میشه لقد کان لکم اسوه، برای شما بهترین نمونه پیروی حسنتون خوب بود، فی ابراهیم، در ابراهیم علیه السلام، الا قول ابراهیم، در ابراهیم بود، خود قول ابراهیم نیست.
دی گفتار ابراهیم نیسته اسوه حسنه برای شما. مطلب هر دو یک چیز است لیکن مستثنا منه متعدد شد. خلاص مفسرین نوشته میکنه اینجا که در هر پیروی هر پیغمبر یک استثناء وجود داره بجز از پیروی محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم. اونجا ولکم فی رسول الله اسوه حسنه، باز استثناء وجود در پیغمبر مکمل نمونه پیروی برای شماست. اون نمونه مقتداست، از پشتش باید بروی. در مورد پیغمبر استثناء وجود نداره. این دلیل فضیلتی کیست؟ بگوی پیغمبر صلی الله علیه و سلم. و ما املک لک من الله، ما در اختیار ندارم برای تو من الله از عذاب الله من شأن چیز دفع کردن نمیتونم. ابراهیم واره شخصیت که کارنامه هایش قرآن تایید میکنه، اعلان میکنه که ابراهیم الذی وفا. اما تو شخصیت پدری خدا چیزی دفع کرده میتونه؟ چرا نمیتونه؟ چرا نمیتونه؟ عقیده توحید نداره، عقیده یکتا پرستی نداره. امروز چرا مردم ها شرک میکنه و باز میگه که پدرای ما خب مردم تیر شده، صاحب زاده هستیم و گل زاده و بگه ناز زاده هستیم، فلان زاده هستیم. عجیب. قرآن چی بیان میکنه؟ تو به کدام فکر غرق هستی؟ ربنا علیک توکلنا، یا میگوین یا الله امر میکنه که برش ما گفتیم بگوی ربنا پروردگار علیک توکلنا، خاص بالای شما ما اعتماد کردیم. چرا ایره میگه؟ قطع قوم بریدن گپ یادی نیسته، کل قوم یک طرف میری زندگی قطعی بیگانه ها میکنی، کس نمیشناسته، قدریت نمیکنه، پشتیبانیت نمیکنه و ملک و مالیت اعلا کرده ای، حال زندگی برات سخت شده، ای کل محنت ها مصیبتات دوچار توسته. خود تو باید کدام طرف بری؟ ربنا ای پروردگار علیک توکلنا، خاص بالای تو اعتماد کرده. اینی را میگه بندگی الله. کل مصیبت ها را فقط به یک کلمه میگه، بالای تو اعتماد کرده ایم الله، آلی تمامی کارای مرا، کارسازی مرا تو بکو. الحمدلله. کسی که رای الله را بگیره با سعی میکنی که از برادرش کده اینطور کس پیدا شود که به الله قسم اگر برادر او طور پشتیبانی از پیش بکنه، اینطور فداکاری بکنه. بالکل این واقعیت است. انبیاء علیهم السلام اینطور کرده. آلی هم سری دین الله که آدم غیرت کنه، اینطور آدم بیگانه پیدا شود که سر میده، سری تو سر میده، این پیدا میشه. این واقعیت است. خود به الله بسپار، اعتماد سری الله بکن. و الیک انبنا، بسوی تو الله رجوع کردیم، کاری ما خود به خاطر منافع شخصی نیست، الله رجوع بسوی تو کردیم. و الیک المصیر، خاص طرف تو المصیر بازگشتی ماست. ربنا پروردگار لا تجعلنا، چه دعای بهترین دعاست. ربنا ای پروردگار لا تجعلنا فتنة للذین، نگردانی ما را تخته مشق. این ترجمه را ما میگم، لا تجعلنا ما را تخته مشق برای اسلحه های جدید کفار نسازی، للذین کفروا، برای کفار که هر سلاح نو یا جور میکنه، آزمایش میکنه، میدان امتحانش کیست؟ مسلمان. کل سلاح خود سر ما آزمود، اگر ذره‌ای بود اگر هسته‌ای بود. امروز دکترای ما میگه که چقدر نفوس تکلیف روانی را از دست امی چیستا مواد کیمیایی که از ما انداخته شده. افغانستان خود کم تباه نشده، کم و ایران نشده. گیاه سبز نمیکنه، میوه ها خراب شد. سالهای سابقه شما میدیدی که انگور خراب شود، سیب خراب شود، حالی چرا خراب میشه؟ باز میگه که چی عوامل داره؟ عاملش این نمیگه. پاس امی دوستای دیرینیتان، امی چیستا چی لافوکای حقوق بشر، این نمیاسته، این نمیاسته. تو خوب بشناس شه. قرآن برات میگه مومن باید دعا بکنه، ربنا پروردگار لا تجعلنا فتنة للذین کفروا، نگردان ما را تخته مشق برای کسانی که کافر هستند. بسیار سخت است برادران. یکی خود سلاح که از دور سرت استعمال میشه بعض قدر درد نداره، رقم که میشی، ولی الله تخته مشق در دست کافر تو را نندازه که باز نه عزت انسانیتی تا میکنه، نه عزت دینی تا میکنه، نه آبروی تا میکنه. ای افسوس که این جنایات دشمن چطور در جهان. خب بله، کلی وسایل اعلام و خبر قطعی خودشان است که یک دفعه از اختیار از این وسایل اعلام برای باز شما میبینی که چی جنایت در دنیا این مردم ها انجام دادن. امی مدعیینی چی؟ بگوی حقوقی بشر. الله آدم در دست کافر نده. این دعا را بکنی. این دعای ابراهیم خلیل الله و قومش بود. قومش
وگرنه ابراهیم خلیل الله مرد واره کو واره در برابر آتش نمرود دستاد بدونه. خو لیکن در دست کافر نفتی. قرآن میگه ربنا پروردگار لا تجعلنا نگردانی ما را فتنة تختی مشق یک مانا فتنة زیر دست کافر نگردانی که بزور ما را دور بده در پنجه ازوا ما را نندازی یکی ما را اغوا کنه فکر ما را بگردانه به انواع مختلف. دو سوم ربنا لا تجعلنا ما را نگردانی فتنة للذین ای عذاب داده شده به دست کافرها که کافرها ما را عذاب بده. چرا ادعا را ابراهیم خلیل الله میکنه و پیروانش میکنه؟ هدف نکته دیگه چیسته؟ بله الله اگر تو ما را در دست کافر در عذاب بدی یک تعداد مردم ساده لوح مردمایی که فکر عمیق نداره مطالعه قوی از اسلام نداره و را حق میدانه میگه سای که یا غالب و زور هستن از او خاطر مردم در کفر میلان میکنه. اصلی هدفی نه در عذاب واقع شدن هم باز دینی چیست؟ اسلام که مردم بازی طرف میلان میکنه. دوم نکته نگردانی ما را مورد تعذیب کفار که کفار ما را عذاب بده. چرا؟ به خاطر که یک تعداد مردمای بزدل که ایمان در قلبشان خوب محکم نشده از ترس اینمی شدتی عذاب دادن کفار و مردم هم رای خود حق اعلام میکنه. مسلم روزوار هست همیطور یا نه؟ امروز اعلام کرده بسیار مردم یقینا تا که ایمان قوی نباشه مرعوب میشه. روزی که نیروی شوروی آمد امی مردمایی که یکمی بزدل بودن گفت جنگ قطعی یا دیوانگی است. هر کس که جنگ میکنه دیوانه است. این فتوای ازوا بود. خب فتوای مجاهدین چی بود؟ فتوای مؤمن واقعی چی بود؟ گفت ما مکلف هستیم برادر کشته میشیم یا کامیاب. در دو مورد برای ما کامیابی است پیروزی است. واغفر لنا. الله اکبر بسیار تکان دهنده است. ابراهیم خلیل الله با قوم خود دم چو حالتا قرار داره ولی بازم مغفرت به خود طلب میکنه. واغفر لنا ربنا بخشش کو برای ما پروردگاری ما موقع و میدان جنگ است در زیر فشار و شکنجه کافر قرار میگیریم شده میتونه از ما بعضی تقصیرات کوتایا واقع شو الله تو مغفرت کو. اینی را میگه مومن در حج رفت حاجی صاحب 50 دانه گل در گردنش میفته کدام فرمان آوردی که حجت قبول شده؟ بگو برام. دین خو اینطور برات میگه که باز حراس از الله پیدا کن. در اینطور موقع از الله مغفرت طلب میکنه که موقع شکنجه زور است جهاد است از پیش آدم زیادت و کمی میشه. رفتم توتی کسی را خوردم زردالوی کسی را کندم چوبی کسی را در چای سوختاندم خودش نبود به اجازه. این تقصیرات از آدم میشه. این را باید طلب بکنیم. بخشش از الله تبارک و تعالی. اینی را میگه مجاهد. هر کسی امروز دست بالا میکنه مجاهد است. انک انت العزیز الحکیم. یقینا ما اعتماد به تو داریم الله. دشمن هر قدر قوی است خود تو قوی تر هستی. انک یقینا الله تبارک و تعالی انت تو العزیز و شکست ناپذیر هستی. هیچ وقت اراده تو را کسی منع کردن نمیتونه. زبردست هستی میتونی ما را غلبه بدی. لیکن الحکیم حکمت والاستی. گاهی که ما مورد شکنجه واقع میشیم مغلوب میشیم این بنابر یک حکمت است. رازش تو الله میدونه که چه مصلحتا در پشت سر ازی پوشیده است. در کدام میدان امتحان ما قرار میگیریم تو حکیم هستی. سری تو انتقاد نمیشه قطعا. امروز که وطن ما دوچار اینمی بدبختی هسته الله حکیم است. الله جدا میکنه مؤمن واقعی را غیر واقعی. کی غم ملت میخوره کی غم دین میخوره کی غم خود میخوره. کی میخوره کلش جدا میشه. این طور میدان است. پس آن میبره ای گپا همیطور باقی نمیماند. تاریخ ها نوشته میشه. تاریخ جنگای سابقه را در کتاب میخوانی یا نه؟ فلانی اینطور کرد شاه شجاع اینطور کرد بگوی فلان اینطور کرد گفته راستی احمد شاه بابا اینطور کرد. این تاریخ ها نوشته میشه. نسلای آینده میاد سر ما و شما تبصره میکنه. باباها و اجداد ما چطور بود؟ ما امروز سری بابا و اجداد چقدر مینازیم چقدر افتخار داریم. آیا ما و شما اولاد ما سر ما بنازه یا نه؟ امی قدرام فکر بکن. نشوه که امونجا
بچه دعا برات نکنه به خاطر که میگه پدرم خائن بود، پدرم غلامی کرده برای کفار، از این خاطر من دعا برش نمیکنم. اون تو نشوه. بسیار سخت است. قرآن چی درسای عظیم برای ما میده. لقد کان لکم فیهم اسوه، یقینا بود برای شما ای مسلمانا فیهم دا ابراهیم علیه السلام و تابعدارایش اسوه، نمونه پیروی، حسنه درست، لمن کان یرجو الله والیوم الاخر، کسی که عقیده داره الله را و روز آخرت، ترس داره، یرجو الله، می ترس از الله و روز آخرت، طمع داره به الله و روز آخرت که ثواب داده میشه، عقیده داره، کلی معناها صحیح است. چرا تکرار میکنه که اونجا هم گفت برای شما چی بود؟ نمونه پیروی بود، اینجا میگه نمونه پیروی. بله، پیروی کردن کارا را که انجام میدی هر قدر خوب باشه، هر قدر امتیاز داشته باشه، حتی میدان جنگ مبارزه باشه، خب بدون عقیده توحید الله بگوی، بدون عقیده آخرت پذیرفته نمیشه. این عقیده داشته باش، باز بعد از او عملت قدر و قیمت پیدا میکنه. و من یتولا اگر کسی رو میگردانه بعضم قطعی مردم یک جا میشه، نقشه ابراهیم خلیل الله و تابعدارایش در زندگی خود پیاده نمیکنه، پس اجن و ضرر برای دین الله نیست. فإن الله، یقینا الله تبارک و تعالی هو الغنی، او است که حاجت ضرورت نداره به کسی، الحمید و ستایش از او کرده شده. شما دینش ستایش کنی، خودتان ستایش کنی نکنی، نصرت دین الله را بکنی نکنی. عسى الله ان یجعل بینکم و بین الذین، بله وعده است اینجا، یا است که عسا میگه مخاطبین امید کنه که الله تبارک و تعالی ان یجعل بینکم، که بگردانه در بین شما، و بین الذین، در بین کسانی که عادیتم شما دشمنی داشته، منهم از اینمی مردم، مودتا دوستی را. الله شما آلی براعت اعلان کنه، قطع تعلق بکنه، خروز فرا میرسه که الله پس اینمی جدایی را، امی قطع تعلق را باز ملتئم بسازه، یک جا بسازه. الله قدرت داره. آلی چرا اینطور میگه الله؟ تو بنده استی، بنده تابع امر الله است. برات میگه قطع کو قطع، برات پیوست کو پیوست. امروز برات میگه قطع کو سبار صفات مکه فتح میشه یا ایمان میاره، بازمو برادریت است. چرا که محور تعلقی تو کی بود؟ عقیده و ایمان. اونجا نبود، قطع کردی، اینجا پیدا شد، باز قطع است. الله وعده خدا پورا کرد. در فتح مکه امو مردمایی که سرسخت‌ترین دشمن بودن و قطع روابط قطعشان کرده بود، ایمان آوردن، پس با هم برادر شدن. والله قدیر. اگر شما بعید میدانه که در این بسر و سامانی چطوری قدر نیروی بزرگی اهل مکه در زیر چتر اسلام بیا، قرآن برات میگه ما میتور است. والله قدیر، الله قدرت داره به هر وسیله و ذریعه الله میتونه یک جماعت خیلی کمه غالب بسازه بالای جماعت های زیاد. والله غفور رحیم. چرا اون مردم ها را الله امر نمیکنه کشته شوه؟ والله غفور، الله بسیار مهربان است. گاهی آدم همینطور قارش میگه الله چرا تو بیشه قبول میکنه؟ خب که به خود سعی کنی که توبه تو را چطور قبول کرد الله؟ باز میگی که الحمدلله که الله غفور رحیم بود. اگر الله غفور رحیم نمی بود من تباها و برباد شده بودم. والله غفور رحیم، الله زیاد مهربان ذات است، توبه ها را میپذیره، رحیم رحم کننده است، آینده را اصلاح میکنه. لا ینهاکم الله، بله الله تبارک و تعالی هر حکمش متناسب است، موزون است، افراط و تفرید دیش وجود نداره. آن چیزی که ضرر برای تو میرسانه او طور حکم الله نمیکنه. الله حکم خیلی متناسبی، وضعیت محیط، وضعیت امو زمان مکمل حکمش برابر است. چی رقم؟ لا ینهاکم الله عن الذین، منع نمیکنه شما را الله از او کسایی که لم یقاتلوکم، قطع شما جنگ نداره، فی الدین، در مورد دین. کافر هست، دینی تو را نپذیرفته، اما مقابله نداره، دعوتی تو را مانع نیسته، تبلیغات علیه تو نداره. ولم یخرجوکم، شما را از خانه هایتان نکشیده، من دیارکم، از خانه هایتان. از چی چیز منع نمیکنه؟ از اینی ان تبروهم، که شما قطعشان احسان، سلوک انسانی بکنی، احسان دنیوی قطعش بکنی. و تقسطوا الیهم، در حق ازوا، یعنی به انصاف بده حق ازوا را، حق دنیویشانه انسانیشانه به انصاف بده.
اینجا تقسیطوی نیست که عدالت قطعش بکنه. عدالت قطعی هر کافر درست است. قطعی هر کافر انسان انصاف عدالت میکنه. اینجا مانا تقسیطو حصه میده الیهم بسویشان. کدام حصه دنیوی که وا داره بالکل قطعش بکنی. اسماء رضی الله عنها همشیره مادر مومنه عایشه صدیقه رضی الله عنها است. مادر ازی آمد مشرک بود، آمد از مکه در پیش ازی تا وقت اجازه به خانه خود نداد تا که از پیغمبر علیه السلام اجازه نگرفت که آیا مادر ما مشرک است، ما اجازه بدم یا ندم. اون اینی را مگه ایمان مادرش بود، کسی که سالا سرش محنت کشیده، لیکن اونجا ذهن جور شده بود که معیار تعلق چیز عقیده، اوی خوی عقیده شرک داره. پیغمبر علیه السلام برش اینی آیت خواند که لا ینهاکم عن الذین، الله شما را از او کسایی که جنگ قط شما نداره، شیخ فانی است، خرد است، آدمی عالمشان است، جنگ میدان نمیبره، مشوره نمیده، یا امو کسایی که قط شما جنگ نداره، قطشان معاملات دنیوی نیک، روش خیلی سلوک نیک بکنی. در این مورد الله منع نمیکنه، بلکه حصه دنیوی از یارا بپردازه. اون مادری تاست، تو باید بسیار اکرام احترامش بکنی از نگاه چی؟ اخلاقی. ان الله يحب المقسطين، یقینا الله تبارک و تعالی دوست داره المقسطین، حق داد کسایی که حق میپردازه، حقی کسی که هست او را میده، اون را دوست داره. انما ینهاکم الله، یقینا منع میکنه شما را الله عن الذین، از دوستی و کسایی که احترام و تعظیم و کسایی که قاتلوکم، که امرای شما جنگ کرده، فی الدین، جنگم فقط در مورد دین، هیچ نزاع دیگه نداره. چرا تو میگی که یک الله را پرستش کنی یک الله را، اینی گپا. و اخرجکم، شما را کشیده من دیارکم، از خانه هایتان، و ظاهروا علی اخراجکم، معاونت کردن، پشتیبانی کردن دیگر را علی اخراجکم، بکشیدن شما. ان تولوهم، از چی منع میکنه؟ ان تولوهم، که شما دوستی قطعی هم مردم بکنه، با هیچ وجه، هیچ نوع دوستی را قطعی تر مردم نکنه. چرا؟ و من یتولهم، کسی که دوستی میکنه مطلقی تعلقه میگیره، قطعش اگر دنیاوی است اگر دینی است، قطعی همینطور کسایی که کافر محارب است. فاولئک، اینطور مردم ها، هم الظالمون، این همی مردم هاست که حدود نشناخته. این همی مردم ها الله برش میگه دوستی نکو، او یا پلوانا را میده میکنه، باز هم رابطی خود قطعش برقرار میسازه. الله میگه این همی ظالم هاست که رعایت و لحاظ حدود الله را نکرده، تجاوز کرده. یا ایها الذین آمنو، ای کسانی که ایمان آورده، اذا جاءکم المؤمنات، این همی بود زنایی که هجرت میکنه، حال شما باید معلوم کنی که زنا با کدام نیت آمده، اینجا کدام رفیق داره، از او خاطر آمده، او را هم ده پناه بگیری؟ نه، هر دزد و هر قمارباز و هر شرابخور و هر قاتل ده پالیت نگی. اسلام برای خود قوانین داره. ما شما در وقتی تنظیم جگی دیدیم، یکی یک تنظیم بود، قتل میکرد میرفت در دیگه تنظیم، پناه برش میداد نمیداد؟ زنا میکرد پناه میداد یا نه؟ دزدی میکرد پناه میداد یا نه؟ همینطور بود. اسلام اینطور نیست. صحیح است که آمده ای، لیکن با کدام نیت و هدف؟ یا زن آمده به این خاطر اونجا اقتصادش ضعیف شده، یا اونجا روزگارش بد است، اینی طور آمده. نه، زنی را شما میپذیری که او امتحان کنیشه که واقعا به خاطر رضای الله آمده باشه. او امتحان کردن چیسته؟ اول که دعوای ایمان داره، کلمه شهادت سرش تر کنه. یک، اگر کلمه شهادت خوان بالکل درست شد. یک، اگر او واقعا برای ایمان آمده، اگر واقعا برای ایمان آمده، قسم برش بده که به کدام نیت آمده، قسم که خورد باز بمون. سوم، اگر واقعا برای ایمان آمده، بیعت کنه قیتو که آینده اینی کارا بالکل دیگه انجام نمیدم. तुम्हारा नूरानी किताब, इंकलाबी किताब,
شتا پکی توحید هم دغای تلاوی دی شتا پکی توحید هم دغای تلاوی دی هم پکی جهاد ستر نورانو ماده ستر نورانو ماده کله چراغ له په دنیا کې لرحمان نومه د قرآن نومه د قرآن نومه د قرآن نومه د قرآن ستر نورانو ماده ستر نورانو ماده کله چراغ له په دنیا کې لرحمان نومه د قرآن بسم الله الرحمن الرحيم یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده، اذا جاءکم المؤمنات، وقتی که شما آمد براتان المؤمنات، زنای مؤمن مهاجرات در حالی که هجرت کننده باشه، فامتحنوهن، امتحان کنی واره که معلوم شود که هجرتشان خاص به خاطر رضای الله تبارک و تعالی است. در زبان که اقرار ایمان نکرد، آل شما تلاشی قلب نمیتونه که چطور است. الله اعلم بایمانهن دو معنا داره. شما امتحان کنی که به خودتان معلوم شود، اگرچه الله خو عالم است سر ایمانشان، خود شما برای مرتب کردن حکم شرعی امتحان کنی. یک. دوم، شما از دلش آگاه نیستی، الله اعلم بایمانهن، الله عالم است به ایمان قلبی از یا که در قلب ایمان است یا نیست، خود شما مسئولیتتان ادا میکنی. فین علمتموهن، پس اگر معلوم کرده مؤمنات که یا مؤمن هستند، فلا ترجعوهن الی الکفار، باز نگردانه یاره به سوی کفار. این همینجاست. اعتراضا شروع شد، زنا آمد. کلثوم با دو برادرش عماره و ولید که زن عمرو بن عاص بود، این هجرت کرده رضی الله عنهم آمدن. اینجا دیگه پس میدادن، چطور کنه؟ الله حکم روان کرد و گفت که زنا را پس تسلیم نمیکنه. چرا؟ در قرارداد صلحی گپ نشده. خب قبل از اینکه و مطالبه کردن، مسلمانان ندادن، سر و صدا شروع شد. مسلمانان خود پابند تمام شرایط صلح میدانه، وفا میکنه به عهد خود. خب نه خلاف ورزی عهد و پیمان خود کرده. جواب ما در اونجا ذکر زن قطعا نشده بود. یک. دوم، این مستثناست. الله تبارک و تعالی حکم جدید روان کرده او ما تابع حکم الله هستیم. حکم الله فوق است از چی؟ تعهد انسان کرده است یا نه؟ تو اگر تعهدم قطعی کسی کرده ای، خب لیکن حکم الله آمد و تعهد لحاظش میکنی؟ نمیکنی، حکم الله را عمل میکنی. نه دیطور زنا که مسلمان شد زیاد بود، پس زنایی که کافر شده غیر از 4 زن که او هم غیر یک زنش باقی مانده به کفرش، 3 زن دیگهش بازا مسلمان شده. در تاریخ اسلامی طور نشده که از این طرف کافر شده باشه اونجا رفته باشه. خب لا هن حل لكم فلا ترجعوهن، شما باز نگردانی زناره الکفار به سوی کفار. لا هن حل لهم، نیست یا حلال برای امو کفار، ولا هم نیست کفار یحلون لهن، حلال برای از یا. چرا؟ تفاوت عقیده پیدا شده که مشرک دیگه مسلمان، از او خاطر نکاح با هم نمیشه، بعد از این معامله زنا میگرده. و آتوهم ما انفقوا، بله چون که صلح برقرار است، آلی کدام توانی مالی که برای ازوا میرسه، زنش ایجابی آیا، آلی دیگه زنه که میگیره خو مهر طلب داره، آلی نقصان از او شده بده برش. و آتوهم بده بری امو کفار ما امو مهری را انفقو که خرج کرده بالای زنا، امو زنش که آلی اسلام آورده بدر آمده، اسلام چقدر پابندی میکنه. ولا جناح علیکم، نیست گناه بالای شما، ان تنکحوهن، که نکاح بکنی امرای امچو زنا، ولو که شوهرایشان هم طلاق نداده، اذا آتیتموهن اجورهن، خویتر نگوی که برو امو مهری که عوضی امو مهری که عوضی امو شوهر سابقیش هست را پرداختیم، آلی دیگه مهر بکار نیست. نه لایده مهر و لایده نکاح. ان نیست گناه بالایتان ان تنکحوهن، که نکاح کنی زناره، اذا آتیتموهن، وقتی که شما بپردازی بده اجورهن، مهرهایشانه. از اون خاطر است که مهر حقی واجب است. ولو که زن بگویم که نمیگیرم،
نه گرفته میشه بعد از او باز اگر میبخشی جدا مسئله. ولا تمسکو بعصم الکوافر، شما نگاه نکنی بعصم در نکاحتان. اصل عصمت میگه پرده را، یعنی شما نگاه نکنی ناموسای الکوافر، زنای کافره. زن که کافر باشه اون ناموسی توسته او رقتی خود نگاه نکنی. الله نکنه اگر زن کسی مرتد میشه شرک میکنه آلی دیگر نگو که زنم است نگاه میکنم، نه رخصت کشه. واسالو ما انفقتم، درخواست کنی مطالبه کنی آن مهری را انفقتم که خرج کردی سری زن. زنید که مشرک شد مهری که داده یور از کافرات طلب بکن، مطالبه شو بکن. ولی اسالو کافرات شما مطالبه کنه مامو مهرای را انفقو که خرج کردن و زنایشان پیش شما آمده. ذالکم حکم الله، این چیزی که ذکر شد دیما قبل تمامی گپا فرمانی الله تبارک و تعالی است، باید عملی شوه، نادیده گرفته نشوه. یحکم بینکم، فیصله میکنه الله در بین شما. والله علیم، الله خوب میدانه مصلحت را که چرا تو احکام براتون بیان میکنه. حکیم، خوب میدانه که پشت سر اینمی احکام الله چقدر فواید مصلحت هاست. و این فاتکم شیئا، اگر از دست شما بروه یک چیزی من ازواجکم، از زنایتان، قرآن اشاره میکنه که نرفته الحمدلله غیر یک 4 زن رفته بود که 3 اسلام آورده، یک رفته. و این فاتکم، اگر از دستتان میروه یک چیزی من ازواجکم، از زنایتان، از زنایتان میره. یک زن بود اونم ام الحکم دختر ابی سفیان بود، دیگام بودن لیکن اسلام باز آوردن. الی الکفار، بسوی کفار میروه. فعاقبتم، پس نوبت شما برسه، یعنی به غنیمت بگیری ازوا یا ازو زنای ازوا بیا. فآتوا الذین ذهبت ازواجهم، بدید شما مهر آلی به کافران نده. چرا؟ زنی تو کی رفت کافران بر مهر نداد، مهر پس برد نداد. آلی زنی ازوا که آمد آلی بعد مهر به مشوهرش داده شوه، لیکن یک مسلمان دیگه که زنش رفته کافرا مهرش نداده، تو به ادمی مهر دی مسلمان بدی، با او کافر نپردازی. اولا میگه فعاقبتم، شما نوبتی شما رسید ازوا زنایشان آمد. فآتوا بدی الذین، امی مهر به او کسا بدی ذهبت ازواجهم که زنای از یاد پیش کفار رفته. مثل ما انفقو، به مثل آن چیزی که وام مصرف کرده، هر قدر که مصرف کرده امو مقدار به مسلمان بده. زن آمد مسلمان شده و شوهری کافرش 1 لک روپیه سرش مصرف کرده، یک مسلمان آلی شما مسلمان ها 1 لک روپیه به او کافر نده، به او مسلمان بده که زنش رفته ولی وام مهرش چی نکرد، پس روان نکرده، بری ازی بده. واتقوا الله الذی، قرآن بر ما میگه مسلمانی نمیطور قید و بند داره، بترسی از الله تبارک و تعالی، مخالفت نمی فرامین الله را نکنه. الذی، اموزاتی که انتم به مؤمنون، که شما سرش عقیده و ایمان داره، این خو حکم الله است، چرا مخالفتش میکنه؟ یا ایها النبی، حکم خصوصی برای پیغمبر. چه رقم؟ چرا در او وقت رئیس کلان پیغمبر علیه السلام بود. ای پیغمبر علیه السلام، اذا جاءک المؤمنات، زمانی که میاد بری تو زنای مؤمن، یبایعنک، که بیعت میکنه امرای تو. بیعت چی نمیگه؟ تعهد کردن. تعهد سری چیز کرده؟ این همی چیزایی که پشتی سر میاد. پیغمبر علیه السلام بیعت قتی زنا بینمی سیستم میکرد، دست در دست نمیداد. و می نشستن پیغمبر برشان میگفت که اینی چیزا را نکنه، و میگفتن بالکل ما نمیکنیم. آلی برش چی میگه؟ علا الله یشرکن بالله، به شرط ازی که اول شرک نکنه به امرای الله تبارک و تعالی شیئا، چیزی را. مهمترین مسئله و موضوع مسئله عقیده است که شرک نکنه. اول بیعت ده مسئله شرک است. اول بیعت چقدر بد است که ما برم قتی جناب پیر صاحب اول بیعت سری شرک کنم که ما شرک میکنم. از الله نمیترسم، از پیر صاحب میترسم. از الله نمیترسم، از پیر صاحب چیستا میترسم. بیگاه یک برادر حاجی صاحب الله خیر بده یک گپ دیگر از ذهنم آورد. گفت بحثم شد، ما گفتم بیا در دلایل خیرات خیلی زیاد ثواب ده. میگه این قدر زیاد. گفتی خب بی اجازه خوانده نمیشه نه؟ گفت اینا کی اجازه نگیری هیچ دیگه معتبر نیست. گفت من خب برش گفتم که الله میگه این دلایل خیرات چی است؟ درودای پیغمبر علیه السلام است. خب دروداست. بله. گفت الله خب ما را اجازه داده. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلم. الله خو اجازه داده. خیر یک الله دیگر اینجا دیگه هم داشته باشیم که از اون اجازه بگیریم.
خب ببینی اجازه نمیده ذکر، میگه تو اجازه نداری. الله حقیقی اجازه داده، حالی دیگه کدام الله دیگه را پیدا کنیم؟ نعوذ بالله. همینطور است نیست. خب در عبادت چی میکنه؟ میگن گامی که ذکر میکنی مراقبه میکنی اینطور فکر بکن مرا در صورت مرا در نظرت بگی. اونجا قرآن میگم تعبد ربک کانک تراه، که عبادت الله را میکنی مثل که الله را میبینی. پیغمبر نگفته که مرا ببینی. این شرک است یا توحید؟ بگوی شما. این شرک است. این شرک است. تو میری بیعتم شرک میکنی. خب سجده کردن توحید است یا شرک؟ خب آواز دادن به شیخ عبدالقادر جیلانی که یا شیخ عبدالقادر جیلانی شرک است یا توحید؟ تو بیعت سریعمزی کردی؟ ها؟ پیغمبر که بیعت میکرد اول شرطش حتی در مورد زنام می بود که الله یشرکن بالله شیئا، که با امرای الله هیچ چیزی را شریک نبیاره، نه ملکه، نه ولیره، نه پیغمبره، نه پیره، نه فقیره. امروز مادرای ما را ببینی که در کدام حالت چیست مبتلا است، یا سخی صاحب یا پیرانی پیر صاحب یا شلای بابا یا تور بابا، کلی گپش نمیسته. اما بددعام که به اولاد خود میکنه چی میگه؟ در جای ما شیدا شده، این شیدا تو را پرچه کنه، این شیدا تو را در مراد نرسانه. همین گپا هست یا نه؟ دل بسوزانی، دل مفت نیست. مادر تعالی را این عقیده را داره و تو بچه این عقیده را به مادرت نمیرسانی. کدام حقی مادری ادا کردی؟ ها؟ اول حقی نمیسته. ابراهیم خلیل الله به پدر خود نمیگفت یا ابتی؟ اول دعوت توحید به پدر نداده بود، حق ادا میکرد. امروز پیغمبر هم امی بیعت میکنه اول شرط. چرا شرک بدترین چیز است، کل نیکی ها را از بین میبره. ولا یسرقنا، زیادتر کارا که از زن صادر میشه دزدی است، خصوصا که شوهرش چی باشه؟ بگوی بخیل تر باشه. یکی شوهر حقی زنی خدا نمیده، کالا لباس خوب نمیکنه، نان نفقی خوب نمیده، به اولادش نمیده. برای طور زن جایز است که از اینمی پول و پیسه شوهری خود دزدی کنه و همون قدر مقدار نفقیش که است ای را استعمال کنه. پیغمبر علیه السلام زن ابی سفیان آمد گفت یا رسول الله اینطور گپ، گفت بگی که این برات حق نمیپردازه، مطابق حق تو گرفته میتونی، اما غیر از او از مال شوهر بدون اجازه شوهر مصرف کرده نمیتونی، داده نمیتونی. او وقت داده میتونی که در بین تو از اون نزاکت خوب است. خب میفهمی که اینی کارم میکنم بالکل راضی است، بازوجه پروا نداره. یک خیلی آدمی غریب بیچاره میآید او تو برش یک چیزی میدی ولو که اجازه شوهرت نیست، لیکن میفهمی که انشالله امی قدر پیش شوهر داره و امیر اجازه میده، او بس پروا نداره. در غیر از او بدون اجازه شوهر چیز داده نمیتونی، گرفته نمیتونی. یکی مالی خودیت است، مهری خودیت است، از خانه پدر قطی خدا آورده یا شوهر بری تو بخشیده، در مهر داده، در چیز داده، او حقی خودیت است به اجازه شوهر. خو البته در راه مشروع مصرف کرده میتونی، در مدرسه، مسجد، در فقیر غریب بالکل داده میتونی. باید بودی اینجا باز اجازه شوهر موهر نیست، طلب نمیشه. دو، ولا یسرقنا، دزدی نکنه. سوم شرط ولا یزنین، زنا نکنه. ولا یقتلن اولادهن، قتل نکنه اولادای خدا. چطور اولادای خدا قتل نکنه؟ اکثر اوقات نعوذ بالله زنا میکنه، اولاد در شکم پیدا میشه، میره پیش دکتر سقط میکنه که شوهر خبر نشوه. ایام قتل اولاد است، هم زنا شدم قتل اولاد، یا قتل اولاد. اکثر چی میکنه؟ خوش ندارم، امروز خود زنا برآمده، خوش ندارم، خدا در تکلیف نمیکنم، راحت زندگی کنم. اگر مادرت سری تو همینطور میگفت که من راحت زندگی میکنم، تو را ساقط میکرد، باز تو زنده میماندی در دنیا. خب عجیب است. امروز اینطور گپا خیلی زیاد شده. این گپای نوی دموکراسی میگه. خب این دموکراسی ها بسیار یکی بله یکی ضرر است که به مادر میرسانه، بسیار به تکلیف است. دکترها چی که کلش فیصله کرده که حیات مادر در خطر است، باز اونجا سقط شریعت اجازه میده، در اونجا سقط صحیح است که مادر حیاتش زندگیش در خطر باشه. در غیر از اون اینطوری نشود. ولا یاتین ببهتان یفترینه، آمدن نکنن به اینطور یک بهتان، سخن دروغ، یفترینه که جور میکنه بین ایدیهن و ارجلهن، پیش روی دستا و پایای خود. این چند مطلب داره. یک،
در بین دستا و پای خود اینجا اولاد از پدر نیست بالله از زنا از دیگه کس گرفته لیکن معرفی میکنه با کی پدر من بین ایدیهن و ارجلهن اولادش در پیش روی دستا و پایش است با او نسبت میکنه یک یا است که بهتان جور میکنه از پیش روی دست و پای خود گپی دروغ غیبت جور میکنه با کسی دیگه تهمت میلگانه چغولی میکنه اینم میگه پاس و این زیاد میباشد بین دندانای خود فرجه چیسته مسافه پیدا نکنه مویای دیگر را وصل نکنه ابروهای خود نچینه این کلش معروفات است که امرای کی پیغمبر علیه الصلوة والسلام بیان کرده خود بیان کرده آلی تو اینمی قسم نافرمانی نکنی فبایعهن پس تو بیعت بکنی پیغمبر علیه السلام امرای زنا بیعت خوب از پیش بگیری واستغفر لهن الله بخشش طلب که برازیا از الله و تعالی هر کسی که بیعت میکنه اینی قسم دماغت خود دار. ان الله غفور رحیم یقینا الله مهربان ذات است سابقه کارایی که این کتور کار داده باشه نمیکنیم ولو کمی کارا باشه الله غفور است رحیم رحم کننده است یا ایها الذین آمنوا کسایی که ایمان آورده لا تتولوا شما دوستی نکنید قوما امرای قوم غضب الله علیه دوستی نکنید امرای قومی که غضب الله علیهم غضب کرده الله بالایشان یهود است یهود مردمی است که الله سر غضب کرده قطعا دوستی قطعی مردم نکنه قد یئسوا من الاخرت یقینا ناامید شدن از خیر و ثواب آخرت کما یئس الکفار مثل که ناامید شده اما کفار کدام کفار من اصحاب القبور که و اصحاب قبور هستند کفاری که اصحاب قبور است و خود دانستند که هیچ خیر و ثواب برای ما هیچ حاصل نشد ناامید هستند چرا به خاطری که کل عمر در کفر تیر کرده این کفار هم ناامید هستند چرا ناامید هستند این اهل کتاب بودن از روی ضد و عناد ایمان قبول نمیکرد علم داشتن که دین حق است لیکن بازم قبول نمیکرد از او خاطر میدانستن که برای ما در آخرت خیر و ثواب نیست مثل که او کفاری که آل صاحبای قبر است در قبر است و خو یقینا فهمیده که ما هیچ خیر و ثواب در آخرت نداریم یک ترجمه بود دوم ترجمه قد یئسوا من الاخرت یقینا ناامید شدن از ثواب و خیر آخرت کما یئس الکفار مثل که ناامید شدن کفار من اصحاب القبور مثل که یا ناامید شدن من اصحاب من بعث اصحاب القبور از زنده شدن صاحبای قبر یا ناامید هستند کیا چیستا میگن که والا پس نامد اون همونطور مرده باقی ماندن دو ترجمه از اینجا از یک نوع ترجمه ازی دیگه ترجمهش چی قد یئسوا من الاخرت یقینا ناامید شدن از ثواب آخرت الکفار کما یئس الکفار مثل که ناامید شده کفار من اصحاب القبور از نفع و ثوابی که ناامید شدن از نفع و ثواب رساندن زنده در اصحاب قبور که اصحاب قبور ناامید شدن که آل زنده ما برای ما هیچ نوع ثواب و خیر رسانده نمیتونه چرا و در عقیده شرک وفات کرده پشتی سرش هیچ چیز برش نمیرسه اینجا بعضی مبتدعین دلیل میگیره میگه سایکو از مرده ها اگر خیر و ثواب طلب نکنی امید نداشته باشی کافر میشی این او کاری کی بوده کافر کفار بودن که یئس الکفار ناامید بود کفار من اصحاب القبور از خیر و ثوابی کی اصحاب قبور میگن امید بودن مسلمان ها باید امید داشته باشن از خیر و ثوابی کی قبرا این گپ غلط است دلیل غلط است یکی خوی ترجمه را در سلف هیچ کسی نکرده به این سیستم دوم خو کفار این خو چیستا خلاف واقعیت لازم میشه خلاف واقع به خاطری است که کفار از مرده ها کمک خیر و ثواب طلب میکنه یا ناامید هستن طلب میکنه و خو از قبرها طلب کرده رویستن نه ای که ناامید هستن سوم دلیل الزامی است دلیل الزامی خو مانا ای که خیرین جایی طور است که خیر و شر رسانده میتونه او تو میگی تنها چی را بگی خیره شر از پیش طلب نمیکنی باز خو شر هم از پیش طلب کن امید داشته باش حالا کی گپا نیست این دلیل غلط است سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین خلے چراغ لے پر دنیا کی نہ رہنا
څومره نورانی کتاب دا انقلابی کتاب څومره نورانی کتاب دا انقلابی کتاب دا پورا لارښود دی دغه آسماني کتاب دا پورا لارښود دی دغه آسماني کتاب پورته انقلاب لپاره کږي قرآن نومې د قرآن نومې د قرآن نومې د قرآن نومې د قرآن ستر نورانما دی ستر نورانما دی ښکلی چې راغلی په دنیا کې له رحمان نومې د قرآن نومې د قرآن نومې د قرآن نومې د قرآن ښکلی مضامین لري ښکلی ویناوې دي ښکلی مضامین لري ښکلی ویناوې دي شته پکې توحید هم دغه یې تلاوې دي شته پکې توحید هم دغه یې تلاوې دي هم پکې جهاد ستر نورانما دی ستر نورانما دی ښکلی چې راغلی په دنیا کې له رحمان نومې د قرآن نومې د قرآن نومې د قرآن نومې د قرآن ستر نورانما دی ستر نورانما دی ښکلی چې راغلی په دنیا کې له رحمان نومې د قرآن نومې د قرآن نومې د قرآن نومې د قرآن دا د اسمانونو نه ځمکې ته نازل کړی شو دا د اسمانونو نه ځمکې ته نازل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحیم. سوره الصف شروع میشه. صف به خاطر میگه نقطه خیلی مهم که یکی از جمله انگیزه های پیروزی هم در میدان جهاد است و هم در قبولیت نماز است. متحد بودن و صف بودن مسلمان ها این رول مهم داره، هم در کامیابی دنیا و هم در قبولیت عمل در پیش الله تبارک و تعالی. از او خاطر کل سورت به نام صف نام نهاده. سوره صف 109 سورت است که قبل سوره جمعه و بعد سوره تغابن نازل شده. سوره مدنی است، از او خاطر بحث روی احکام میشه. دعوای سورت هم فقط ترغیب به سوی جهاد است و جهاد باید به کدام آداب و طریقه بکنیم مثل حواریون واری اونمو طور به ترتیب. و اینجا الله تبارک و تعالی میگه که به مثل اهل کتاب نشوه. ارتباطی صورت قطعی ما قبل در ما قبل الله برای مؤمنا زجر داد که اعمال غیر مناسب نکنه. در اینجا الله تبارک و تعالی زجر میده که گفتارای غیر مناسب نگوه، فخر نکنه، تکبر نکنه، ما اینطور هستیم، اینطوری گپا نزنه. پشتی سر میه که اونجا در بین یهود و مسلمانا یک نوع تفاخر شد. او میگفت روزی سبت ما خوب است، این میگفت جمعه ما خوب است. اینطوری گپا بود. یکی یاد ما قبل الله منع کرد از دوستی چی کفار و یهود. در اینجا ترقی است. ترقی طور است که قطع از جنگ و قتال چی بکنه؟ شروع بکنه، بزنشانه که در این حالت باقی نمانه. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع میکنم به نام الله که به اندازه مهربان نهایت رحم کننده است. سبح لله ما فی السماوات. تسبیح گفته سبح است، پشتی سر باز یسبح میاد. در بعضی جای ماضی در بعضی جای مضارع اشاره به این میکنه که یک لحظه از زمانه خالی نیست که پاکی الله تبارک و تعالی بیان نشوه. مخلوقات الله پاکی الله را بیان میکنه. تو بنده ما که چطور میکنی؟ آیا پاکی الله را بیان میکنی یا نمیکنی؟ سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. پاک است الله تبارک و تعالی، پاکی بیان میکنه خاص برای الله آن چیزی که در آسمان هاست و ما فی الارض آن چیزی که در زمین است. اشاره میکنه که ای مشروعیت جهاد مورد انتقاد و اعتراض نیست. یک تعداد مردم شبه میکنه جهاد قتل و قتال است و ایرانی است. نه، هیچ وقت الله به ایرانی ها امر نمیکنه. جهاد فلسفه بزرگ داره، مصلحت بزرگ داره، هیچ وقتی اعتراض نمیشه. و هو العزیز الحکیم. الله زبردست ذات است
و هو العزیز، الله زبردست ذات است. الحکیم و حکمت والاست، الله میتونه دین خود سری مردم جبران بقبولانه، لیکن او طور نمیکنه. الحکیم و حکمت والاست که جهاد مشروع کرده برای پذیرفتن، برای حاکم کردن نظام خود در روی زمین توسط بندگان خود، که معلوم کنه کدام بنده تلاش میکنه کوشش برای عملی کردن احکام الله و کدامی تلاش نمیکنه. در حکمت است. یا ایها الذین آمنو، وقتی که گپ است که الله از هر قسم عیب و نقصان پاک است و الله زبردست است، میتونه دین خود بقبولانه سری مردم، لیکن حکیم است، جهاد بر ما مشروع کرده که سبب ارتقای درجه ما شوه، پیش الله محبوب بگردیم. پس ای مؤمنان لما تقولون، چرا میگوید ما او طور گپا را لا تفعلون که عمل نمیکنه؟ یک تعداد جمع شده بودن، در بین خود جر و بحث داشتن کدام عمل خیلی محبوب است پیش الله، کدام عمل که ما امور اول انجام بدیم. الله میگه جهاد. وقتی که جهاد شود، جهاد یک امری چیست؟ بگه سخت است، مال مصرف کو، جان مصرف کو در مقابل قدرت بزرگ که جیش تصورت نمی از خلاصی. این گپ خیلی مهم است. از او خاطر الله میگه لاف نزنی، لافوک نباشه که در یک جای گپا را بالا میکنه باز وقتی عمل میشه این چیز نیست. لیکن یکی دوم، یکی دعواست، یکی دعوت است. دعوا کردن چیزی را که نمیتونی دعوا نکن، این گپ غلط است. یکی دعوت است، خودی دمو کار نمیکنی دیگه کس دعوت میدی بکو، این معنی نیست. فرق است بینش. تو خودت نماز خوب نمیخونی، خود دیگه کس دعوت به خوب نماز خواندن میکنی، پروا نداره. اگرچه گناه است، بری تو شرم است، خلاف عقل گپ است، خب لیکن اینطور نگو که نه من خودم نماز خوب نمیخوانم دیگر هم دعوت نمیکنم. نه، شوده میتونه همی گفتاری تو سببی چی شود؟ اصلاح خودت شود. از امو خاطر علما و بزرگای دین سابق ما کدام کاری را که خود عمل نمیکرد دیگه مردم دعوت میداد، به خاطری که انگیزه عمل در خودش پیدا شود. ما در سر منبر برایم مردم بگویم که تهجد اینقدر ثواب داره بکنه، یک دفعه به خودم علامت وجدان مرا ملامت میکنه، مردم دعوت دادی او خودت قرار خو کردی. این اینجاست. ایره میگه دعوت من نیست. خو یکی دعواست، دعوا یک کاره که موجود نیست دعوا نکنه، این من است. اینجا مسئله دعواست. لما تقولون، چرا شما میگی ما آن چیزی را لا تفعلون که عمل نمیکنه. دیگه ای آیت بگه قمچینی خیلی سخت است به فرق سری کی؟ ملاها، علما را الله میگه چرا شما میگی او عمل نمیکنه؟ همیشه داد از حق میزنه لیکن باز در عمل کردیتان حق مق دیده نمیشه. دفاع میگه سنتی رسول الله اینطور است، طریقی پیغمبر اینطور است، باز هیچ چیز نیست در عمل که میبینیم. همون زیر امام تعالی را بعد از سنت و بعد از فرض دعای هیئت اجتماعی شروع است. عجیب است. کبون مقتن بسیار موجب چیست؟ بسیار سخت است، سنگین است مقتن از روی خشم و غضب الله عند الله، بنزد الله. ان تقولو که شما میگوی لاف میزنی ما آن چیزی را لا تفعلون که انجام نمیده، بسیار الله در خشم میآید که عجیب است. چرا این کار انجام نمیدی؟ حقیر میشماریشه؟ اگر حقیر است چرا دعوت میدی، بیان میکنی؟ نه، از او خاطر ما گفتم که ملاها در اینجا سخت مورد سرزنش قرار میگیره، بسیار سخت، که علمی که عمل نداشته باشه اینی حالتش است. ان الله يحب الذين، یقینا الله دوست داره کسانی را یقاتلون که مقابله میکنه، جهاد میکنه، فی سبیله در راه الله. مقاتله جنگ میگه، جنگ اینطور نیست. اگر چی ما حمل بکنیم کلمه جهاد خو مفهومش عام است، مجاهده طاقت و قوت خرج کردن برای ترقی دین است. اما زمانی که لفظ مقاتله میه پدری کسی را دیگه طرف گردانده نمیتونه، که کسی پیدا شود که بهترین جهاد با نفس است، اینطوری بگویا که بهترین جهاد اینطور است. نه جناب، تبلیغی بخیزه بگه بهترین جهاد بستره را پشت کو. مدرسی مدرسه بخیزه بهترین جهاد تعلیم بکن. ترجمه قرآن والا بخیزه بگویا که بهترین جهاد ترجمه قرآن است. نه، گپا نمیپذیریم. اینجا قرآن گفته ان الله، یقینا الله یحب الذین، دوست داره کسانی را یقاتلون که جنگ میکنه، اینطور سنگر به سنگر بشه، دست کار میکنه، فیر میکنه، زدن میکنه، کشتن میکنه. اینی را یقاتلون میگه. این لفظ کسی دور داده نمیتونه، یادتان باشه.
فی سبیلی، خود جنگ در راه الله، خالص به خاطر رضای الله، برای تقویت کلمه الله. چه رقم جنگ میکنه؟ صف زده. چه رقم صف؟ که انهم تو گویی بنیان دیوال است مرصوص که چونه سمت در درزایش انداخته شده، درز مرز عالی معلوم نمیشه، یکی با دیگر چسبیده. مرصوص اونموره میگه، اونموره. وقتی که کاشی را کار میکنی در مابینش که اینی دو غابای چیر انداخته ای که این درزا گم شو یکی به دیگه بچسبه، اینی را میگه صف. معنای صف امیست. در صفی نمازم اینمی رقم مطالبه از ما و شما شده. پیغمبر علیه السلام که میگه رستو صفوفکم، رستو بچسبانه، بند کنی صفایتانه. تراسو آمده دلوت. آنقدر تاکیدات در حدیث آمده که پرسان نکن. نعمان ابن بشیر و انس رضی الله عنهما چی میگه؟ ما بودیم در زمان پیغمبر علیه السلام که مامور میشدیم که پای با پای بچسبانیم او شانه را به شانه. ملاها میخیزه یا پای خدا چاک میگیره، مردم پیدا شده اینطور میکنه. بیا جنابا شما در نماز که استاد میشه می طریقه تان یک طرف نری، این هم اسکولیتون بشه. مدامی مسجد براتون نشان میدم که یک 10 دفعه خودم گفتم همیشه. خب باز ببینید که مردم چی رقم نماز میخونه. نماز یاد داره یعنی قرآن برات میگه اینی طور صفه. در جهادم الله خوش داره، در نمازم الله خوش داره. موقع به شیطان نده. خواب درست با کمال صمیمیت که هیچ فرجت در بین نباشه. اعتراضشون چیست؟ زیر لنگی تا چی طور میکنی؟ سری پیغمبر اعتراض میکنی؟ پیغمبر نمیفهمید؟ شیطانی خبیثی قم متکبر است که زیر لنگ تیر نمیشه. او خبیثی قدر دماغ داره. دوری خود تو نمیفهمی؟ زیر لنگت میگه تیر نمیشه. او را چی طور میکنی؟ او را چی طور میکنی؟ چیزی که فرمان پیغمبر برات داده او را باید عملی بکنی. نه اونونک بعضی اوقات نمیتور گپا نعوذ بالله یقین به الله بکنی کفر است. این را بفهمه، این گپای عادی نیست. چرا که تو عمل پیغمبر حقیر میدانی، در مقابلش گپ میزنی. ولی بیا صفن در جهادم امیر رقم که درس خلل ملل موجود نباشه، با یک متحدانه فکر حرکت بکنه و جهاد بکنه. و اذ قال موسی لقومی، بله الله میفرمایه علی بر ما میگه اذیت نده پیغمبره. در چی چیز؟ صف در جهاد یک صف برای خلل پیدا نشوه، جدا جدا نباشه. در جهاد هم اینطور نباشه که اذیت پیغمبر بده. ترک جهاد بزرگترین اذیت برای پیغمبر است. یکی از نمونهش موسی علیه السلام است. به موسی علیه السلام خب بنی اسرائیل بسیار اذیت ها را رساند. و اذ قال موسی، قابل یادآوری است در آن وقتی که گفت موسی علیه السلام لقومه، برای قوم خود، یا قوم لم تؤذوننی، ای قوم ما چرا مرا اذیت میدی؟ وقد تعلمون، خب میدانه، انی رسول الله الیکم، که ما فرستاده شده الله هستم، الیکم به سوی شما. گپ از جان خود نمیگم، آن چیزی که میگم از جانب الله میگم. چرا من امر میکنم که جهاد کنی او شما میگی که نه؟ اذهب انت و ربک، این چیستا انها هنا قاعدون، تو پروردگارت برای جهاد کنی، ما اینجا قرار نشسته هستیم. ما خو لټای سلطان محمود هستیم. نه که در دان ما نکنی باز هیچ خوش نداریم. ما همونطور مسلمان هستیم. میگه هر چیز مسجدم کفار برای ما جور کنه، بگه نمازم در عوض ما دیگه بخونه. آلی همونطور شده. نمازها در عوض خوانده میشه نه؟ تلاوت قرآن در عوض میشه نه؟ در عوض ما تو تلاوت قرآن کنه. میتور گپاس نه؟ دین در کجا رساندنی مردم؟ این دین چی مطلب داره؟ مکرفیت چی مطلب داره؟ فلما زاغوا، هرگاه که کج شدن، یعنی کج رفتن، برگشتن از حق، ازاغ الله قلوبهم، الله هم کج ساخت الله دلهایشان، شکوک و شبهات الله در قلبایشان پیدا کرد، یک گمراهی و اضطراب پریشانی در قلبشان پیدا شد. چرا؟ بزدل شدن، آلی هیچ اقدام برای سرنوشت سازی خود نمی کردن. الله این بسیار اذیت میده پیغمبر. یک کسی بخیزد تو را در طرف ترقی و کامیابی کش میکنه، او تو میگی که برو تو بکو، من اینجا شیشته مخو کردم. این بسیار زور میده آدم، بسیار اذیت میده. صحابه را الله تنبیه داد که یادتان باشه که در مورد پیغمبر اذیت ندیده این مورد، او صحابه مطور بودن. الله اکبر.
که پیغمبر صلح میکرد، یک راه را پیدا میکرد که صحابه راحت شود. صحابه میخیز گفت یا رسول الله اینا برای خاطر راحت ما؟ نه، ما را امر کو که در بحر داخل شیم، در بحر داخل میشیم. چه صحابه بودن. الله همینطور ایمان نصیب ایمان بکنه واقعا که پیغمبر اذیت ندادن. بس در هر میدان کمی آواز شد از بستر گرم عروسی خود خیست رفت میدان جهاد. والله لا يهدي القوم الفاسقين. الله هدایت نمیکنه او قومی را که فاسق است، در عقیده نعوذ بالله عقیده درست نداره. الله راههای کامیابی را به او طور مردم باز نشان نمیده. نه عزت، نه اطمینان، نه سکون برش پیدا نمیشه در زندگیش. و اذ قال عیسی ابن مریم، قابل یادآوری است در آن وقتی که گفت عیسی علیه السلام بچه مریم بیبی یا بنی اسرائیل، ای اولاد یعقوب علیه السلام، انی رسول الله الیکم، من پیغمبر الله هستم روان شده به سوی شما، مصدقا لما بین یدی، توصیه زیر بیبی تصدیق کننده هستم برای او مضامین، او مسائل بین یدی، از مسائل اصولی که در پیش ما من التورات، در تورات بود، بالکل تصدیق از او میکنم. و مبشرا، خبر دهنده هستم به رسول، به یک پیغمبر عظیم الشان قابل قدر، یاتی من بعدی که میای پس از ما، اسمه احمد که نامش احمد است. این را بشارت داد، به قوم خود توصیه کرد. 579 سال بعد از عیسی علیه السلام پیغمبر علیه السلام چی به دنیا آمده. او در این زمانه پیغمبر دیگه نبود، زمان فترت وحی که برش میگه این میسته. عیسی علیه السلام در اون زمان با قوم خود گفته. در انجیلای جدید امام رازی رحمت الله علیه، علامه قاسمی او چیست رحمت الله کیرانوی که کتاب نوشته کرده در این مورد، از انجیل یوحنا نقل میکند از چی فصل 14 که بشارتای پیغمبر تا او وقت موجود بود به نام فارقلیت. فارقلیت معنای احمد میداد. حتی در یک انجیل دیگه از یا که به نام برنابا، انجیل دیگه از یا به نام برنابا یاد میشه، در اون جمع بسیار به عبارت صریح بشارت از این موجود بود، لیکن اسقفا گرفتن پسان و عبارتها را از بین بردن به خاطری که حجت و دلیل بالای خودشان بود، از او خاطر رو نگذاشتن. فلما جاءهم، ده حدیث هم آمد پیغمبر علیه السلام در یک حدیث میگه ما چیستم خلاصه دعای ابراهیم خلیل الله، بشارتی کی عیسی علیه السلام و خوابی مادرم. فلما جاءهم بالبينات، هرگاه که آمد برشان عیسی علیه السلام بالبينات به معجزات، یک معنا. فلما جاءهم، هرگاه که آمد برای اینمی مردم که عیسی علیه السلام توصیه برشان کرده بود، خوشخبری از آمدن پیغمبر داده بود، آمد برشان پیغمبر علیه السلام امیر رسول که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بالبينات، با امرای قرآن کریم، یا بالبينات با امرای دلایل واضح که بالکل موافق بود با نشانه هایی که او ذکر کرده بود. قالوا، یا گفتن هذا سحر مبین، سحر است قرآن، سحر است مبین و ناشکارا. الله میگه و من اظلم ممن افترا، کس خیلی ظالم از او کسی که جرم میکنه علی الله، بالای الله تبارک و تعالی، الکذب، دروغ، نسبت دروغ به الله میکنه. و هو یدعا الی الاسلام، در حالی که دعوت داده میشه به سوی اسلام. چی معنا؟ وقتی که دعوت داده میشد نصرانی ها را که به پیغمبر جدید ایمان بیاره، گفت پیغمبر ما برای ما توصیه کرده که به هیچ پیغمبر ایمان نبیاره، ما را الله حکم کرده نعوذ بالله. الله میگه دروغ میگه. اوی به سوی اسلام، مراد از اسلام توحید، تابعداری پیغمبر است. دعوت داده میشه اینطوری از این آدم کرده دیگه ظالم دیگه کس است؟ بله. خب آنجا در اون زمان و این زمان این آیت شامل کلگی است. یک کسی را تو میگی که بیا یک الله را پرستش کن، دعوت به سوی اسلام میدی، لیکن میگه نعوذ بالله، میگه نه الله ما را گفته، چی میگه؟ رای پدرایتان اعلان نکنی، بس. یا فلان ملا ما را گفته که رای پدرایتان اعلان نکنی. این نمیره مردم میگه. والله لا یهدی القوم الظالمین، الله هدایت نمیکنه، توفیق توبه نمیده برای قومی که ظالم است. ظالم امو کسی را میگه که نابت نداره، اعتنا نمیکنه به دعوت دین. یریدون لیطفئوا نور الله، یا اراده داره که خاموش کنه، گل کنه نور الله را بیافواههم، به سخنای خود، به زبانای خود. مراد از نور الله قرآن است، اسلام است، توحید است. بیافواههم، به سخنای بی دلیل، افوا گپای بی دلیل، به اساس که او را شبهات و واهیات میگه. والله متم نوری، الله پوره کننده است، به حد کمال رساننده است، نوری امی اسلام دین خدا.
ولو کره الکافرون، اگرچه کفار بد میدانه، زشت میدانه که اسلام ترقی میده. امروز بسیار مردم ها تلاش دارن که خاموش کنن نور الله را، عقیده توحید الله را تبلیغات بکنه، هیاهی بکنه، بیافواهم به سخنای بی دلیلشان. لیکن ما میگیم که والله متم نوری، الله به حد کمال رساننده است. این عقیده توحید الله را میرسانه ان شاء الله. اگرچه بعضی مردم بسیار زور میدشانه که چرا این عقیده روز به روز گسترش پیدا میکنه. هو الذی ارسل رسوله، الله ذاتی است که فرستاده پیغمبری خدا بالهدى، بامرای هدایت، یعنی مکمل برنامه هدایت داره. اگر کسی میخواه که راه هدایت پیدا بکنه، و دین الحق، نظام واقعی، خیالی میالی نیست، دموکراسی واره. این نظام پا برجاست، قطعا استوار، زمانه ها تیر شود تغییر ناپذیر است. نظامایی که دموکراسی پیدا میکنه این سال است دیگه سال بگه تبدیل میشه. و دین الحق چرا روان کرده پیغمبره؟ لیظهره، که ظاهر بسازه، علی الدین، بالای تمامی ادیان، فضیلت و برتری دی کلی، بالای تمامیش برتری دینی الله را پیغمبر اشاعت بده، دلایل اسلام بیان کنه که خود به خود چیستا اسلام ظاهر شود، شهرت پیدا کنه. یک ترجمه. دوم، لیظهره، که غالب بسازه، هو امی پیغمبر علیه السلام، علی الدین کلی، بالای دین، به تبلیغ دین تمامیش پیغمبر علیه السلام توفیق بده که کل دین به مردم برسانه. دو ترجمه. سوم، لیظهره، که غالب بسازه اسلام، علی الدین، بالای دین کلی تمامیش، به اعتبار دلیل دین اسلام سر کلی ادیان چیسته؟ غالب است. ولو کره المشرکون، اگرچه مشرکایی را خوش نداره که اسلامی طور دلایل واضح غالب داشته باشه. یا ایها الذین آمنوا، کسایی که ایمان آورده، هل ادلکم، آیا راهنمایی بکنم شما را، علی تجارت، به یک تجارت، تنجیکم من عذاب علیم، تر تجارت که نجات میده شما را از عذاب درناک. الله اکبر. عثمان ابن مظعون رضی الله عنه سوال کرده بود که یا رسول الله بهترین تجارت کدام است؟ الله مطابق از او تعبیر به تجارت کرد. اشاره میکنه که بله، نفس تو، مال تو، وقت تو، قوت تو مکمل سرمایه است، او در مقابل از تو فایده کرده رایستی جنت. در تجارت های دنیا نقصان چی فایده احتمالی است، گاهی نقصان است، گاهی فایده. در تجارتی که امرای الله میکنی حتما تنجیکم است، شما را نجات میده من عذاب علیم. تؤمنون بالله، اول شرط برای هر عملی نیک عقیده به الله بکو، همونطور ایمانی که قرآن بیان کرده، و رسولی عقیده بکو، با پیغمبر به نقشه و قدم از او رفتار بکو، عمل بکو. بعد از او و تجاهدون فی سبیل الله، اینجا تجاهدون تنها مسئله قتال نیست، و تجاهدون طاقت و توانی خرج کو، اگر به اسلحه است، مقابله است، قلم است، بگوی به علم است، به تعلیم است، به تدریس است، به خرج کردن مال است، کلش در راه الله تبارک و تعالی. اینجا تجاهدون همینطور است. از او خاطر گفت که به اموالکم، جهاد با مالایتان، و انفسکم، نفس چند قسم جهاد است. علم داری مصرف کو، قوت داری مصرف کو، نفوذ اجتماعی داری مصرف کو، یا خود قربان کو. ذالکم خیر لکم، این بهتر است برای شما، این بهتر است برای شما. این کنتم تعلمون، اگر علم داره. بله، امتیاز، شناخت حقیقت شای، برتری یک شای توسط علم میشه، که علم نباشه این گپا کسی درک کردن نمیتونه. چرا؟ مادیات ظاهری، وسایل ظاهری را اصلی مقصد میدانه، میگه ای از پیش ما میمانه. لیکن کسی که علم داره میگه ای کلش وسیله است، این کلش وسیله برای یک هدف بزرگ است که راضی ساختن کیست؟ الله. یغفر لکم، بخشش میکنه برای شما، چون ایمان هم داره، تابعداری پیغمبر هم کرده، جهاد هم کرده، بخشش میکنه ذنوبکم، کل گناهایتان. قرآن همینطور میگه. الله نصیب ما کنه این اعمال. و یدخلکم، داخل میکنه شما را، جنات در باغات تجری که روان میباشه، من تحت الانهار، و در زیر درختها و قصرش جویا، و مساکن در این خانه ها و میمان خانه ها روان میکنه، طیبتن که پاکیزه، خوشبو، هر طرف عطر خوشبویی میده، فی جنات عدن، در باغای دائمی که هیچ وقت بیرون دلت نمیشه، برای باغای اقامت است. ذالک، ای داخل شدن در این جنت ها که الله نصیب ما و شما میکنه، الفوز العظیم، کامیابی خیلی بزرگ است. و آخرا، نعمت دیگر براتون میده با واسطه جهاد، تحبونه، که شما او را دوست داره،
در ظاهر رابطه تان دلتان بسته به اوست، کدام است؟ نصر من الله، غالب آمدن تان است، نصرت از جانب الله، و فتح قریب، فتح کردن نزدیک شما زور میشه. اما تو رام شد. و بشر المؤمنین، مؤمنا را پیغمبر علیه السلام میگه خوش خبری برش بده. این چی نعمتای دیگه. چی رقم جهاد کنیم؟ با ترتیب جهاد کنیم. اول اعلان بکنه، اعلان جهاد بکنه، بعد از او دعوت بده مردم، بعد از او چی بکنه؟ مقابله بکنه با جهاد. پس از او باز حصول تایید الله قطتان میشه. برای ما میگه یا ایها الذین آمنوا، کسایی که ایمان آورده، کونوا انصار الله، خدای ناصرین، نصرت کننده، کمک کننده الله جور کنه. الله به نصرتی که ضرورت داره؟ نه، شما خدا نصرت کننده، کمک کننده دین الله جور کنه. حکم کیست؟ الله. خدا جور کنیم یا نکنیم؟ چه رقم کمک به دین الله بکنیم؟ یک مادر قرار مریض است، پایش درد میکنه، حتی عبادتی خوب نمیتونه، حتی چیسته بیرون رفته نمیتونه، چطور نصرت دین الله را بکنه؟ نصرت دین الله مختلف صورت‌ها را داره. هیچ کی نمیتونه دستکی خدا بالا میکنه. الله مجاهدین حق پرست در هر موقع کامیاب کنه. الله دشمنانش مقهور و مغلوب کنه. الله بندیای مسلمان آزاد کنه. الله مسلمان‌ها را در عذاب و تکلیف نده. ایره میگه اینمی دعام شریک شدن در جهاد است. مال، نان پخته کردن، چیستا برنامه‌اش پیش بردن، راهنمایی کردن. بس دیگه بعد از این صورت‌ها کلی صورت است و الله براتون گفته که انصار الله خدا جور کنی. اینی وقت انصار الله بخور بنوش برو، فقط خدمت شکم بکو. انصار چی میشی؟ بطن. خدا در انصار البطن شریک نکنه، در انصار الله. کما قال عیسی ابن مریم، پیغمبر علیه السلام الله میگه بگو به صحابه امتیت، مثل که گفت عیسی علیه السلام بچه مریم، للحواریین، با مو دوستای مخلص خود. حواری دو قسم است، یکی همو دوستا میگه که رازدارش است، مثل حذیفه رضی الله عنه یا چیستا زبیر ابن عوام رازداری پیغمبر علیه السلام بود. یکی حواری عام دوستایی که اخلاص و صداقت هم فکر و هم عقیده توسته. بگو مثل که گفت مریم بیبی برای حواریین، من انصاری الله، کیست امداد کننده ما که در راه الله قدم جهاد کنه؟ قال الحواریون، حواریون گفتن نحن انصار الله، ما امداد کننده دین الله تبارک و تعالی است. نه، معلوم شد که در نشر اشاعت دین به هر وسیله که تو امداد بکنی انصار الله شمرده میشه. فآمنت طائفه من بنی اسرائیل، ایمان آورد یک جماعت از بنی اسرائیل. سه فرقه شدن. اول اونمو فرقه که ایمان آوردن، عیسی علیه السلام بنده و رسول الله میدانستند. و کفرت طائفه، دیگه طائفه کافر شد. یا سه فرقه شدن، یکیش گفت عیسی عین الله است، دیگهش گفت ابن الله است، دیگهش میگفت سیومی الله است. نعوذ بالله. فیدنا الذین، ما تایید کردیم، قوت دادیم او کسانی را آمنو که ایمان آورده بودن، علی عدوهم، بالای دشمنانشان. چرا؟ به خاطری که ترتیبی که عیسی علیه السلام مانده بود به مو ترتیب جهاد کرد. فاصبحوا ظاهرین، گشتن و غالب. کی غالب گشتن؟ با آمدن پیغمبر علیه السلام و اظهار دین اسلام. امو طایفه هم عقیده کی را داشت؟ ما را. او کامیاب شدن یا ناکام؟ کامیاب شدن. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم.
سورت به نام سوره جمعه یاد میشه، چرا که دعوت به سوی نماز جمعه و فضیلتی روز داری سورت ذکر شده. یک امر خیلی مهم بوده، چرا که الله تبارک و تعالی امت پیغمبر علیه السلام توفیق داد که روزی برای عبادت انتخاب بکنه. به نزد الله تبارک و تعالی محبوب ترین روزم همین روز بوده و یکی از جمله هدایت های فطری است برای امت پیغمبر علیه السلام. از او خاطر سورت مجموعه به نام سورت جمعه یاد کرده. یا موضوع مهمش بوده، چرا که مسئله تفاخر در بین یهود و مسلمانان شروع شده بود. الله تبارک و تعالی بیان جمعه را میکنه، از او خاطر مهم موضوع است. این سورت هم 112 سورت است که قبل سوره فتح و بعد سوره صف نازل شده. قبل سوره فتح و بعد سوره الصف نازل شده. ارتباطی از این قطع ما قبل سوره مدنی است، از او خاطر مسائل یهود ذکر میکنه، حالات منافقین و دشمنی یهود. ارتباطش قطع ما قبل در ما قبل الله تبارک و تعالی زیغ دلای یهود ذکر کرده بود که موسی علیه السلام دعوت به جهاد میداد و او مردم کج شدند، در جهاد نرفتند. در اینجا الله تبارک و تعالی اثر زیغ ذکر میکنه که مردمان اعوذ بالله کتابا را ورداشتن اما عمل سرش نکردند و دعوای اولیاء بودن میکردن، لیکن باز آن چیزی که مناسب بود با اولیاء بودن او را انجام نمیدادن. یا است که در ما قبل الله امر به قتال کرده بود، جهاد ترغیب داده بود. در اینجا الله تبارک و تعالی زجر میده از منع قتال که چرا شما قتال نمیکنه. یا است که در ما قبل بشارت پیغمبر علیه السلام خوشخبریش بود، در اینجا اعلان یا خبر دادن بعثتش است که این همون پیغمبری که الله بشارت داده بود امور روان کرد، این روان کرد. اینی مطالبش است. دعوای سورت رد است بالای شبهات یهود. 3 شبهه را یهود داشتن. اول شبهشان ای بود که چیست با عالم بودن خود فخر میکردن. میگه ما صاحبان کتاب تورات هستیم، علمای بزرگ هستیم، از او خاطر از هم مکده بهتر هستیم. الله جوابش میده که اینطور عالمی که عمل نداشته باشه نعوذ بالله حیثیت یک مرکبه داره که کتاب سرش بار باشه، هیچ کدام حیثیت نداره، مرتبه و منزلت نداره. دوم فخرش به اولیاء بودن. میگه ما اولیاء الله هستیم. الله تبارک و تعالی جوابشان به مباهله میده. اولیاء الله هستی، شما خدا به الله قریب و دوست میدانه، به در میدان برایم ادعا بکنیم، طلب کنیم از الله تبارک و تعالی که هر فرقی که گمراه است الله سرش هلاکت نازل کنه که معلوم شود که طایفه حق کدام است. سوم فخرشانی بود که ما روز شنبه روز تعظیم ماست. الله جوابشان داد که نه، روز جمعه روز عبادت و روز تعظیم است. چرا؟ به خاطر که جمعه را الله مقرر کرده برای عبادت این روزه، او شنبه را شما خود مقرر کرده. در بین تقرری الله و تقرری مخلوق الله خیلی فرقا می باشه. این 3 شبهه در این صورت بحث میشه. بسم الله الرحمن الرحیم شروع میکنیم به نام الله تبارک و تعالی زیاد مهربان نهایت با رحم است. یسبح لله ما فی السماوات. این صورت ها تقریبا تا این صورت تا شروع یا آغازش توسط کلمه تسبیح میشد. در بعضی جای ماضی ذکر شده بود، در اینجا مضارع ذکر میشه. اشاره میکنه که پاکی بیان کردن الله تبارک و تعالی مخصوص یک وقت نیست. زمان سابق و آینده در هر حالت پاکی الله تبارک و تعالی بیان میشه، یا توسط انسانها، یا توسط جنیات، یا توسط ملائک. ملائک همون مخلوق است که یک لحظه زمانه هم بدون ذکر و عبادت خالی نیستند. چرا؟ و امو غذایشان عبارت از اینمی ذکر و تسبیح است. و اینطور غذای خوردنی و نوشیدنی ما و شما واره نداره، اینی و نه خواب و ماندگی و خستگی داره. همیشه در طاعت و عبادت الله تبارک و تعالی موظف مقرر هستند، یک لحظه بیکار نمیشینه. از او خاطر پاکی الله تبارک و تعالی در آینده و در ماضی در هر جای بیان شده و میشه. او در این اشاره میکنه انسان که انسان اگر تو نسبت پاکی را به الله تبارک و تعالی بکنی، عقیده توحید الله را پیدا کنی یا نکنی، الله نیاز نداره. چرا؟ مخلوقات موجود است که پاکی الله تبارک و تعالی را بیان میکنه. اگر تو بیان میکنی مشابهت با اون مخلوق میشه و تو در زمره یا دل یا جماعت امو مردم شامل میشی که به نزد الله مقرب است، قدر قیمت داره. اگر نکردی نعوذ بالله باز در جمله مخلوقات شمرده میشی که به نزد الله منزلت و قدر نداشته باشه.
یسبح به پاکی یاد میکنه لله، یعنی پاکی یاد میکنه لله برای یک الله تبارک و تعالی، نسبت پاکی میکنه برای یک الله تبارک و تعالی از هر نوع نقص و شرک و عیب. ما آن چیزی که فی السماوات در آسمان هاست و ما فی الارض آن چیزی که در روی زمین است، کل چیزا پاکی الله را بیان میکنه. اطر الله الملك القدوس، این به منزله دلیل است. چرا بیان میکنه؟ به خاطر که الملک اطر الله که ملک است. ملک ایمانا یعنی لحاظ رعیت خود میکنه، پادشاست، پادشاهی بیخبر نیست. رعیت که عبارت از بندگانش است، الله تبارک و تعالی لحاظشان میکنه، برای اصلاحشان پیغمبر روان میکنه که آخری پیغمبر است. چرا؟ او ملک است، رعیت لحاظش میکنه. العزیز، خیلی زبردست ذات است، قوی است. از امو خاطر هیچ وقت نعوذ بالله ادعاهای دروغه یا دعوای دروغینی کسی که برای نبوت خود میکنه نمیپذیره، او را از بین میبره. الحکیم، حکمت والاست. روان کردن الله تبارک و تعالی پیغمبر در امیین، نه در بنی اسرائیل، در این حالت آخری، در این بسیار حکمت است. از امو خاطر انتقاد اعتراض یهود نکنه که چرا در طایفه ما پیغمبر نآمد. یکی یا الحکیم، با حکمت است، با مقرر نمودن روز برای عبادت. حکمت او میدانه که کدام روز قابلیت عبادت داره، او مقرر میکنه که جمعه است، نه روز شنبه که یهود ادعا داره. هو الذی بعث فی الامین، الله مذاتی است. آل صداقت پیغمبر بیان میکنه. هو الذی، الله ذاتی است، بعث فی الامین که روان کرده، فرستاده در امیین. اینجا بعث به معنای روان کردن است. بعث اصل خیستاندن نمیگه، مثل که از قبر میخیزانه، زنده کردن نمیگه. اینجا خب پیغمبر از وقت زنده است. بعث روان کرده فی الامین، در بین مردمایی که ناخوان هستن، چیزا نوشتن نمیتونن. ذکری صداقت پیغمبر متصل تسبیح به خاطر چی ذکر میکنه؟ از به این خاطر ذکر میکنه که اینمی تسبیح، امی ذکر الله به طریق پیغمبر علیه السلام باشه. پاکی الله را که انسان بیان میکنه باید به طریق پیغمبر باشه. از همون خاطر هر نوع اذکاری که مردمان نوشته کده کی را 100 دفعه بخوان، 50 دفعه بخوان، نه، ذکر عبادت است. کیفیت و تعدادش پیغمبر بر ما بیان میکنه. در بعضی اذکار پیغمبر مطلق اجازه داده که هر قدر خوانده میتونی. بعضی اذکار محدود است. بعد از نمازام و شما تسبیحات به مو عددی که پیغمبر مقرر کرده، 33 دفعه سبحان الله، 33 دفعه الحمدلله، یا 33 دفعه الله اکبر، بعد از لا اله الا الله، یا 34 دفعه الله اکبر که بدون لا اله الا الله باشه. این طریقه پیغمبر است. این کیفیت ما تغییر نمیدیم. از دل خود گفته نمیتونیم که 35 یا 37 دفعه کنیم هر کدام میشه، یا از دل خود نمیگیم که نه کمتر کنیم. بله، در روایت حدیث دیگه در موقع ضرورت 10 مرتبه هم آمده، 25 مرتبه هم آمده، اما 25 روایتش اونقدر قوی نیست. 10 دفعه او بالکل روایتش قوی است. از امو خاطر ذکر عبادت است. طریقه عبادت هم الله تبارک و تعالی به واسطه پیغمبر بر ما مشخص میکنه. از امو خاطر است که اینجا ذکر صداقت پیغمبر متصل تسبیح ذکر کرد، که یعنی پاکی بیان کردن الله هم توسط پیغمبر بر ما معلومات داده میشه، طریقه و کیفیتش، مقدارش. هو الذی بعث فی الامین، الله ذاتی است که روان کرده، فرستاده در بین و کسانی که ناخوان است، رسولا پیغمبر. امیین روان کرده در امیین. مراد از امیین اینجا مردمای ناخوان است که اینمی اهل مکه بود که وا خواننده نبودن. از او خاطر الله در اونجا روان کرده. کسی اینجا اعتراض میکنه، یا کسی اعتراض هم کرده بود کسی که پیغمبر علیه السلام برای کل عالم نیست، چرا که الله گفته در امیین تنها به قوم عرب است. جواب است که یکی مرسل الیهم است، مبعوث الیهم، یکی مبعوث فیهم است. یکی در بین کسی پیدا شدن، یکی برای کسی فرستاده شدن است. پیغمبر فرستادنش به کل عالم است. و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. دیگه جای چیست؟ و ما ارسلناک الا کافتا للناس، به عموم مردم تر روان کردیم. او مبعوث الیهم است، برای کسایی که فرستاد. یکی فیهم است، در بین کی پیدا شده؟ در بین فلان. هر پیغمبر در بین یک قوم پیدا میشه، لیکن مسئولیت رسالتش گاهی امو قوم خاص میباشه، گاهی از او که زیاد میباشه، مثل پیغمبر علیه السلام واری. این شبهه نمیشه. دوم است
که در اینجا چیست؟ الله تبارک و تعالی میگه که روان کردیم در امیین. به نصوص دیگه با آیات‌های دیگه عمومیت نبوت پیغمبر علیه السلام معلوم شده، واضح شده. از او خاطر این شبهه شده نمیتونه، هیچ وقتی انتقاد شده نمیتونه. بعث فی الامیین، روان کرده بین امیین رسولا، پیغمبر منهم از خودشان. امین مراد از پیشش امی عرب بود. از همون خاطر مفسرین نوشته میکنه کسی که از عربیت پیغمبر منکر شوه کافر میشه. یک، رسولا پیغمبر روان کرده، کسی که از رسالت پیغمبر منکر میشه کافر است. منهم از جمع خودشان یعنی انسان است، کسی که از انسانیت بشر بودن پیغمبر منکر میشه کافر است. چرا؟ یکی خود نصوص صریح وجود داره، قل انما انا بشر مثلکم. دیگه اینا منهم از جنس خودشان. خودی مردم بشر بود یا نور بود؟ بشر بود. بله صفت نورانیت پیغمبر داره اما عین نور نیست. یتلو علیهم آیاتی، که تلاوت میکنه بالایشان آیاتای الله تبارک و تعالی را، و یزکیهم، یارا پاک میسازه از لوث هر نوع بد اخلاقی، اعمال زشت، عقاید غلط. و یعلمهم الکتاب، تعلیم میده یارا قرآن، و الحکمت، تعلیمات خدا که اصلا برنامه عملی قرآن کریم است. یک مانا والحکمت، تعلیم میده سخنای دانش، یعنی ضروریات دین، رازهای دین پیغمبر تعلیم میده. و این کانوا من قبل لفی ضلال مبین، اگرچه بودن پیش ازی در گمراهی آشکارا. این مردم ازی پیش در گمراهی آشکارا بود. در اینجا الله تبارک و تعالی وظایف پیغمبر را ذکر میکنه، میگه یتلو علیهم آیاتی، تلاوت میکنه بالای اینمی مردم که امیین است، آیاتی احکام الله تبارک و تعالی را که قرآن کریم است. اول وظیفه‌اش است. اینجا مراد از تلاوت دعوت دادن به سوی قرآن کریم است، بیان کردن است. یکی بعضی مفسرین میگه تلو میگه تابیداری کردن که یک کس روان است تو در پشت سرش روان است قدم به قدم، ایره تلو میگه. یتلو علیهم که تلاوت میکنه یعنی این مردم تابیداری پیغمبر میکنه آیاتی از او احکامی که آورده. پس اینجا پیغمبر دعوت میده به سوی کتاب الله تبارک و تعالی. پس معلوم شد که نصاب تبلیغ هم قرآن کریم است، حدیث تشریحش است، از او خاطر در نصاب داخل است. و یزکیهم، یارا پاک میسازه. پاکی در عقیدم توسط قرآن حاصل میشه، پاکی عملم توسط قرآن حاصل میشه، پاکی اخلاقم توسط قرآن حاصل میشه. مجموعه دین ما همین سه چیز است، عقیده، عمل و اخلاق است. او این مجموعه چی ارزش های انسانی است. انسان که انسان میشه توسط این چیزا، تا اصلاح تمامیش توسط پیغمبر میشه و کتاب الله تبارک و تعالی است. حدیث پیغمبر تشریع یا برنامه عملی قرآن کریم است، از او خاطر در کتاب الله داخل است. معلوم شد که نصاب تزکیه هم قرآن است. اگر کسای جماعت جور میکنه، به نام خانقاه جور میکنه و از او طریق میگه ما از این طریق مردم تزکیه میکنیم، پاک میسازیم شه از اخلاق رذیله. ما میگیم تا وقتی که ترجمه و تعلیم و تدریس قرآن در او مرکز نباشد تزکیه نمیآید، بلکه واره میکشانه در عقیده، در شرک دین رستش نکردم، در شرک کشانده بود. در عملم در عمل در اینطور عمل که مکمل بدعت است. در اخلاق موشام که بمره او را در جیب خود 1 سال میگردانه که میره چرا کشتم گناه کردم، از او خاطر کلی نمازش نمیشه، چرا با نجاست نماز میخوانه. این اخلاق عجیب اخلاق است. الله که کدام چیزی را امر کرده بکش، اگه مشخ مضر چیز است بکشه، او چی گناه داره، لیکن یا امیر رقم است. از همون خاطر اگر شما کتابای از یارا بخوانی نوشته کرده که فرق بین یهودیت و نصرانیت اسلام نیست. هر کس که الله با الله وصل میشه بس دیگه هیچ پروا نداره. نعوذ بالله. این گپا در کتابایشان نوشته است و یام امی گپا را تایید میکنن. میگه فقط به الله خدا برسان. ما میگیم بله به الله رسیدن خو هندوم تلاش داره، بودیسم هم تلاش داره، لیکن که طریقه از محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نباشه او در مقصد نمیرسه. غلط گپ است. و یزکیهم، یارا پاک میسازه. قرآن کریم اصطلاحی که الله استعمال کرده کلمه تزکیه است. تزکیه ایره میگه که نفس پاک بساز از هر نوع اخلاق عملی که شریعت او را منع کرده از او خدا پاک بکو، ایره تزکیه میگه. و این در مختلف حدیث ها هم میایه بر ما.
استعمال شده. پس وقتی که این تزکیه در شریعت به نام تزکیه و احسان زهد مستعمل شده، چی ضرورت به کلمه تصوف داریم یا صوفی داریم؟ این اصطلاح بعدی است، بدعت است اصطلاح که تو کشیده ای. باز این تزکیه و او تزکیه که تو ادعا داری زمین و آسمان فرق داره. زمین و آسمان. عجیب تزکیه است که تو قرآن نمیدانی و تزکیه حاصل میشه، حدیث نمیفهمی و تزکیه حاصل میشه. از کجا عملی تدرست میکنی؟ از کجا عقیده تدرست میکنی؟ چی رقم عقیده داری؟ در کدام مدرسه و مدرک تو عقیده را فرا گرفتی؟ کدام میشه؟ هیچ چیز نیست. باز مردم میشینه میگه ما والا را گم کردیم، حق و باطل نمیشناسیم. عجیب است. پیش الله تبارک و تعالی رفته نیستی، الله پیشتان سوال میکنه که من برای تزکیه چی را روان کرده بودم؟ قرآن یا نه که چی را وظیفات یا چند کلماتی که پیر صاحب برات میگه کدامش روان کرده بودم؟ عجیب گپ است. باز میگن کلش طرق جدید است، از همون خاطر نامایش جدید است. نقشبندی به مو کسی که امیر را انتخاب کرده به مو منصوب میشه. باز ادعا داره که نه این طریقه ها کلش به علی را ده. چرا طریقه علیه برش نمیگه؟ ابوبکریه و عمریه و عثمانیه برش نمیگه؟ هر چیزی که بنیادش کسی بگذاره نسبتش به مو بشه. این خب پسان شده. الا قادریه و چشتیه و سهروردیه و آلی خویی 4 مانده، شازدلی و بدوی و جفری و آلی خود دیگه سیفی و دیگه چیزه رقم نامای دیگه را برش گرفته رایسته. عجیب گپ است. طریقه ها را یا جور کرده. چرا طریقه محمدیه نمیگه؟ محمدیه که پیغمبر جور کرده در یک حدیث یک سند بکشن که همی کار ذکر شده در کتب احادیث مسائل بیت الخلا ذکر میشه. محدثین یک باب مستقل برش میگذاره، باب آداب الخلای، باب است در بیان آداب خلا. دیگه گپا را خب بگذار. چرا؟ بازیا بعضی گمراه ها میخیزن میگه فلان مفسر در تفسیر خود ایره فرض گفته که فرض است. اگر کسی امی طریقایی که امی مردم میده ایره تو فرض میگی، کافر میشی. چیزی که ناروا باشه تو برش فرض میگی. ملا نیستنی بیچاره، کتابا را میخونه با قول یک عالم فرضیت ثابت میکنه، میگه او گفته که فرض است. خب با گفتن یک عالم فرض ثابت میشه؟ فرض خود از جانب الله تشریعش توسط پیغمبر میشه. لیکن تعصف است به این علم که یا باز خود مفتیان میگیره، لنگی سفید زده میباشه، در جای وظایف هم میگیرن. عجیب گپ است. از کجا میکنه؟ و یعلمهم الکتاب والحکمت، تعلیم میده یاره الکتاب قرآن والحکمت، برنامه عملی قرآن کریمه که مسائل قرآن چه رقم عمل شوه. از او خاطر کل تعلیمات پیغمبر برنامه عملی قرآن کریمه است. از امو خاطر صحابه برنامه عملی قرآن در خود پیغمبر دیده. سریدین وا خیلی آگاستن، مطلب آیت وا خوب میدانه، مقصد آیت وا خوب میدانه. از او خاطر ما میگیم چیزی که در زمان صحابه دین نباشه امروز دین شمردن نمیشه قطعا. چرا؟ وا دیدن که قرآن تشریحش کدام رقم است. عمل کردی پیغمبر، امی عمل پیغمبر مکمل تشریح قرآن کریم بود و مکمل عمر پیغمبر دی تیر کرده. معلوم شد این مرحله تعلیم و تدریس است. اول مرحله دعوت و تبلیغ، بعد از اون مرحله چی است؟ تعلیم و تدریس است. مقصد چی است؟ تزکیه. بعد از اون اجتماع جور شود که مردم مکمل پابند اینمی فرامین و دستورات باشه. شما بگید بعد از اون باز کدام جنجال پیدا میشه؟ معاشره صحابه کرام چی رقم معاشره بود؟ و این کانوا من قبل لفی ضلال مبین. معلوم شد از آیت که هدایت توسط قرآن و حدیث حاصل میشه. چرا؟ قرآن گفت و این کانوا، اگر چی بودن نمی مردم یمین من قبل پیش از لفی ضلال مبین، ده گمراه آشکارا بود. خیر کی وارد هدایت آورد؟ بگی کتاب الله و سنت رسول الله، تعلیم کتاب الله و الحکمت ای آورده. معلوم شد هدایت با جز از کتاب الله و سنت رسول الله دیگه حاصل نمیشه. ما عجیب هستیم، ما عجیب علما هستیم، تحقیق میکنیم، قرآن میخوانیم، با مقتضایش عمل نمیکنیم. نعوذ بالله. که قرآن با ما چی دستور داده؟ به کتاب الله و به سنت رسول الله؟ یعنی که نه هر طریقه را، هر راه و روش که هر کس اختراع کرد، چی در بخش فقه باشه یا چی در بخش سلوک باشه، هر کدامش ما او را محکم گرفته رایستیم. چرا؟ از کاری پیغمبر هم ماندیم، از کاری خود ساخته مردم هم گرفتیم. باز اجازه به اجازه هم گفتن نمیتونی. نعوذ بالله. پیغمبر اجازه داده، احادیث نقل کرده، از کار برای ما روان کرده، او یا میگه اجازه طلب میکنیم. چقدر سخت گمراهی است.
من خو از عوام گله ندارم، همی که علماست در پشت کتاب حدیث و قرآن نشسته و بازم چطور محکم هستن، چی میگن؟ قرآن خیلی طور میگن که هدایت توسط کتاب الله و سنت رسول الله حاصل میشه. پشت سر میه یهود هم علم داشتن، ولی چی رقم علم داشتن؟ باز میه و آخرین منهم، ای عطف است، آخرین یا عطف است، یعلمهم تعلیم میده، امی امینه، امی پیغمبر علیه الصلاة والسلام کتاب است، قرآن و الحکمت، حکمت، و آخرین دیگران هم تعلیم میده. چرا که معلم و مربی اول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم برای صحابه بود، برای دیگران است، این معلم دیگران است. چرا؟ تعلیمات پیغمبر با آلی مردم و شما میخوانیم، این ترجمه تعلیم پیغمبر است. حدیث میخوانیم، تعلیم چی است؟ پس معلم کی بوده؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم. و یعلمهم الکتاب، تعلیم میده یارا کتاب، والحکمت، حکمت، امینه، و آخرین دیگران منهم، و آخرین منهم از جمع از یا از جنسی از یا که انسان هست، لما یلحق بهم، که تا آلی را پیوست نشده به یا مردمی است که در پشت سر قرار داره. اینجا اگر عطف سر یعلمهم شود دیگه، اینجا مراد از پیشش زمانه صحابه کرام است و بعد از او آخرین تمام زمانه های چی را بگویز چی را شامل میشه؟ آینده را. اینطور معنا میده و آخرین منهم، و دیگرا منهم از جمع امی انسانا، لما یلحقو بهم، یکی پیوست آلی را پیوست نشده به او. در چی چیز پیوست نشده؟ بهشان پیوست نشده یا در زمانه که زمانهشان قطع از یک جا نبوده، یا در فضیلت. در زمانه یا در فضیلت. در فضیلت هم مردم متأخر در متقدم نمیرسه. عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه را شاگرد امام ابو حنیفه رحمت الله علیه است، محدث بزرگ است، خب عالم متقی است. از پیش سوال کرد، میگه در بین کی عمر ابن عبدالعزیز و معاویه رضی الله عنه چیسته؟ و گفت الله اکبر، امو گردی که در پشت پای اسب معاویه رضی الله عنه در زمان پیغمبر در میدان جهاد نشسته، به هزارا چیسته؟ عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه بر یزو رسیده نمیتونه. در حالی که عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه، عمر ثانی برش میگه، در عدالتشونه شهرت داره. در کدام مرتبه است؟ عقیده اهل سنت و الجماعت است که بزرگترین ولی در مقام صحابی رسیده نمیتونه. در مقام صحابه یکیش نه گنبد داره او نه قبر داره و نه مشکل کشاست، نه برای درد دندان هستن نه درد گوش. او امروز هر کس پیدا میشه، در جای گنبد سرش جور میشه او مرضاتش منصوب میشه. عجیب است، در حالی که در مرتبه از وانه میرسه. دوم و آخرین عطف است بالای امیین، هو الذی بعث فی الامیین، الله او ذاتی است که فرستاده در بین امیین که اهل مکه است چیز نمیدانستن پیغمبر، و آخرین در بین دیگران فرستاده. این شامل میشه عجم دیگره در هر جایی که است غیر از عرب، کلی عجم تا روز قیامت، کلی از یا در بین از یان فرستاده شده. از او خاطر در اینجا او سوال که میکرد که پیغمبر خاص در امیین آمده، نه این و آخرینه در دیگران فرستاده شده. پیغمبر اینمی قسم عام است. از همون خاطر است که آخرین ام در این جمله میآید، لما یلحقو بهم، تا آلی را پیوست نشده برشان، نه در زمانه نه در صحبت. و هو العزیز الحکیم، الله زبردست ذات است، هر اراده ای که بکنه نافذ شده نیست. الحکیم و حکمت والاست که چرا الله تبارک و تعالی پیغمبر در بین امین روان کرده. این حکمت ها و رازا را الله تبارک و تعالی میدانه. وقتی که بعداً نکات جمع میکنی برات معلوم میشه که پیغمبر چرا لسانش عربی بود، چرا در بین همین طور قوم که سالا حکمتی واحد نداشتن، جنگجو مردمای جاهل بیخی از حد تیر مردمایی بودن که بیخی بادیانشین و سرزور مردم بودن. الله پیغمبر در بین از یا میاره. کدام طایفه بود؟ امیطور مردم اگر پیغمبر الله روان نمیکرد این دین در گوشه نمیرسید. بسم الله الرحمن الرحیم. اما مردم چی بود؟ غیرتی قربانی دی بود که یک دفعه ایمان آوردن، باز دیگه همونطور ایمان می آوردن. همین صفت الله داشت دیده بود.
ذالک فضل الله، ذالک روان کردن پیغمبر علیه السلام در امیین یا مطلقی، ذالک یا روان کردن مطلقی پیغمبر علیه السلام برای همه مردم. فضل الله، احسان الله تبارک و تعالی است. یوتیه که میدهد الله تبارک و تعالی من یشاء، به کسی که بخواه. الله ای پیغمبر خوش کرده بود، ای پیغمبر خوش کرده بود که در بین از این مردم بیا. پس کسی که تابعداری پیغمبر میکنه، الله کدام عزت که برش میده، این دادی الله است که به کسی نصیب میشه. از همون خاطر یکی از جمله نعمتهای بزرگ الله نمیسته که ما تابعدار سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم هستیم. ای فضل الله است، به هر کس حاصل نمیشه. یکی در امت داخل شدن و یکی در امت پاسدار سنت رسول الله شدن، حفاظت کننده سنت رسول الله، که تلاش کنی کنج کو کنی که طریقه پیغمبر در نماز چیست، در خوردن چیست، در داخل شدن چیست، در رفتن چیست، در سخن زدن چیست، در امور خانواده چیست، قطعی مردم چیست، جستجو میکنی. اینی را میگه مردم حفاظت کننده سنت رسول الله که گم است. امروز بعد مردم شکر بکشه که سنت های مظلوم سالا که مردم فراموش کرده، او را مردم زنده میکنه، رفع الیدین بد میبره. شما شکر الله را بکشی که سنت ها و طریقای پیغمبر مردم زنده کرده. و الله تبارک و تعالی ما و شما را از او جمله جور کنه که ما واقعا سنت رسول الله را دوست داشته باشیم، کنجکاو کرده تلاش کرده پیدا کنیم که تا سرش عمل بکنیم. این احسان الله است، به هر کس اثر نمیشه. برای کسی الله تو یک وقت پیدا میکنه که تو سوق میشه همون طرف، اینطور زمانه می باشه که گپا یاد بودش نمی باشه. از او خاطر شکر الله تبارک و تعالی را میکشیم. کجا بود مسئله توحید شما میشنیدی؟ ناشناس مردم کلمه توحید نمیفهمه. اون جادوگران رو که سوال میکنن میگه توحید نمیشناسیم. توحید چی را میگه؟ واقعا همونطور است. اتباع را کی میشنو؟ بس مقلد است، مقلد خلاص، تقلید بس از آبا و اجداد پیروی کردن، دیگه چیز نبود. الحمدلله امروز مردم فرق میتونه که اتباع چیست، تقلید چیست، سنت چیست، بدعت چیست. بدعت کس میشناخت؟ کس نمیشناخت. الله در این زمانه ما و شما را توفیق داد. این فضل و احسان کیست؟ الله تبارک و تعالی. خب شرطی که ما این نعمت شکرگزاریش بکنیم، واقعا پشتش بگردیم، از خود کنیم، سرش عمل بکنیم، اول عمل کننده خدا جور کنیم. اینی فضل و احسان الله تبارک و تعالی است. ذالک فضل الله. دوم ترجمه، ذالک فضل الله، اینمی نبوت دادن به پیغمبر علیه السلام احسان بزرگ الله است. یوتیه میدهد من یشاء، کسی را که الله بخواه. پس انتقاد اعتراض یهود خوب نیسته که چرا در بین خانواده ما پیغمبر نمیاد. پیغمبری مسئله میراثی نیسته، وراثت نیسته که پدر بمره بچه در جایش پیغمبر شوه. این انتخاب از جانب کیست؟ الله تبارک و تعالی. او میدانه که کدام شخص قابلیت استعداد امی وظیفه و مسئولیت داره. الله میدانه، بعد از او برش میده. والله ذو الفضل العظیم، الله تبارک و تعالی صاحب احسان خیلی بزرگ است. واقعا که الله برای بندگان خود مختلف احسانات میکنه. ای که کسی او احسان میفهمه او جدا گپ است، اگر که نمیفهمه او جدا گپ است. چرا خود انسان است که فرق نمیتونه. اگر ما فکر بکنیم راستیتان بگید، امی کل عمرتان از عقیده و تابعداری سنت کرده، دیگه نعمت بزرگ پیدا میکنید؟ قطعا پیدا نمیکنید. واقعا که همونطور است. بالکل. مثل الذین حملوا التوراة، مثال کسانی که برداشتن، بار کردن، مرادی برداشتن، به عهده گرفتن تورات، کتاب تورات، ثم لم یحملوها، باز نبرداشت او را، یعنی به عمل کردن نبرداشت که او را تطبیق میکرد، میخواند، تعلیم میداد، او را حفاظت میکرد، کمی و کاستی دیش نمیکرد، تحریفات نمیکرد. امور رقم که لیاقت داشت که او کتاب باید نگاه کرده شود، به مردم رسانده شود، نکردن. قرآن همینطور میگه. اینجا میگه حمل التورات، در عهدهشان گذاشته شد این تورات، بعد از ثم لم یحملوها، باز نبرداشتن. معلوم شد که برداشتن، روان کردن الله تبارک و تعالی چی بود؟ ضروری بود که روان میکرد، لیکن این مردم او را نورداشتن ای بود که عمل نکردن. چرا؟ یا تحریفات کردن، در احکامش کمی و کاستی کردن، کتمان کردن، مسائل ازی را پٹ کردن از عوامش، بعد از اون نعوذ بالله از خودم مسائل در داخل کردن، مثل بدعتای امروزی واره. دین کی خراب میشه. یادتان باشه یهودیت و نصرانیت از اینمی ناحیه خراب شده که علمایشان دست زدن
کتمان کردن حقایق دین از خود عالی به مردم گفتن اینی قدر بخوان، اینی قدر ثواب داره، فلانی شو، اینی قدر رکات بخوان. اینطوری گپا را میگن. این در دین تخریب است، دین و ایران کردن است. کاش که ها بدانن. یهود همی کار را میکرد. قرآن از پیششان چی میکنه؟ بیان میکنه. کدام مردم است؟ که مثل الحمار، سخت جزاست. در قرآن کریم سختترین جزا به عالم است. کل آیاتای قرآن شما بزنی ورق، آنقدر جزای سخت که به عالم است به هیچ کس نیسته. به مثل سگ تشبیه داده شده، به مثل خر تشبیه داده شده. نعوذ بالله. لعنت کل مخلوقات. کسی که کافر است تنها لعنت ملائکه بگویه از چیست؟ ناس اجمعین است. الله، ملائکه و مردم است. لیکن عالم بگوی کل موجودات لعنت میگه. حتی پرنده ها، حیوانات، حشرات یام لعنت میگه. او دیگه آیاتش الله به نظر رحمت برش سی نمیکنه و پاکم نمیکنه. این سخت حالت است. چرا؟ الله بزرگترین نعمت در دسترسش قرار داده. این حامل کدام وحی است که الله روان کرده بود و توسط او وحی الله پیغمبری خود کدام مقام داده بود. تو حامل عزیزی، تو را الله این گپ نشان داده و تو میگیری. عمیق نعمت بزرگ. نعوذ بالله. فقط در پیش پای مادیات دنیا مرداری میپرتی. نعوذ بالله. عجیب نیست؟ از یک عالم سوال شد، گفت چطور است همین رقاصا و سازنده که چی مال دنیا را کسب میکنه این خوب است یا علمایی که از مردم پول میگیره؟ گفت نه، وا بسیار خوب است. چرا؟ دنیا مرداری است و توسط آلات سرود مرداری را برای خود جذب میکنه، کش میکنه. خب همین دنیای مرداری را ملا توسط قرآن و حدیث کش کرده به خود رویست. نعوذ بالله. از این خاطر علما اینی قسم چی است؟ قرآن از این که سخت، از این که سخت کدام است؟ که مثل الحمار، به مثل خراس. نعوذ بالله. حالشان به مثل حال مرکب است. یحملو اسفارا، که میورداره اسفارا، کتابای کلان کلانه. بیس مثل القوم الذین، خیلی بد است داستانی و قومی که کذبوا بآیات الله، نسبت دروغ کردن به احکام الله. دلایلی که در اونجا ذکر شده بود از توحید الله او را نادیده گرفت، نشانه های صداقت پیغمبر را نادیده گرفت. والله لا یهدی القوم الظالمین. الله هدایت نمیکنه، توفیق نمیده در راه های خیر، در کامیابی و در ترقی. او قومی را که ظالم است، حدود الله را مراعات نمیکنه، او را الله هدایت نمیکنه. قرآن در اینجا تشبیه داد او علمای را که علم حاصل کرده اما عمل سرش نکرده. تشبیه میده به امرای مرکبا. مرکب کتابا بار میباشه که اسفار جا گفته، یعنی خیلی زیاد کتاب. گرانترین چیز در اسباب کتاب است. کتاب گران میباشه. یک بوجی را بگی تو که چه بالا میتونی یا نمیتونی. قرآن میگه و عالمی که نمی رقم علم حاصل کرده سالا 20 سال بسیار سخت است. واقعا در این زمانه علم حاصل کردن یا علم سخت است. در اون زمانه خب بیخی سخت بود. اونجا خود سفرها کردن بود، مدرسه وجود نداشت. پیش یک ملا زانو میزد چندین ساله، خدمتش میکرد، کارش میکرد، هر چیزش میکرد. بیل زمینش هم بیل میزد، باز بعد از یک ورق یک صفحه درس برش میداد. دیگه گپا نبود. در این زمان تنها به طور شکل دستجمعی مدرسه ها جور شده. خب باز هم سخت است. چرا؟ به خاطری که محتاج مردم است، وظیفه جمع میکنه. در سطلک دمی روز شوای بارانی هر رقم طعام جمع میشد که یک دلت نمیشد که بخوری. در سالهای اول واقعیت براتون بگم، ما نانی گندمی را یعنی با تفنگ میزدیم، پیدا نمیشد. در هفته یک کسی بود که او در سری بایسکل رخت میفروشت، 8 کلدار برای ما میداد، باز ما 1 کیلو گوشت میشد 8 کلدار. در اون روز یک رقم خوش میبودیم که گوشت است دیگه، خودی ما پخته میکنیم. بسیار سخت است علم. اما تاسف در اینجاست که همین قدر سختی را برداشت میکنی، باز همین علم محترم میگیری. قربانی نعوذ بالله بگه چی تعویض و تومار که در رویستی خراس نشسته. چرا؟ الله برات عزت میده. تو عزت همین علم بکو، احترام همین علم بکو که الله برات عزت میده و نمیده. قرآن همین طور میگه. علمای یهود بی کار کردن، تشبیه داده به اون مرکبی که خواب کتابای کلان سرش بار است. چرا؟ مرکبی که کتابای کلان سرش باشه زور میزنه بسیار. بعضی اوقات تو زور میشه قرار در راه خو میکنه، راه رم بند میکنه سری مردم. اینجا هم همینطور است.
بعضی الله دور داشته باشه، بعضی علماست که خیلی علم داره اما رکاوت یا مانع برای دعوت دیگرها هم جور میشه، خود بار در مقصد نمیرسانه. امی کتاب که سرش بار است خودش هیچ فایده از پیش نگرفته، خود دیگه جای انتقال هم داده نمیتونه، قرار درا خو کده، رای دیگه کسا هم بند کده. امروز همینطور علما داریم که مانع دعوت ما کیست؟ کدام مردم است؟ چرا مردم دو دله کرده؟ چرا مردم دو روی قرار داده؟ چرا در دل مردم شک و شبهه پرتافته رایستن؟ چرا حق نمیگه؟ چرا واقعیت نمیگه؟ اگر یاد داره، اگر یاد نداره جستجو کنه، تلاش کنه. علم آسان شده. حالی کلی علم در یک مکتبه 20,000 کتاب است. در او وقت تو یک کتاب به پولی خود خریده نمیتونستی. امروز همونطور است. همین علمای ما واقعا یک تعدادشون شما باور بالله بکنه یک صندوق کتاب نداره. از کجا او معلومات پیدا بکنه؟ او کتاب هم کدام کتاب است؟ کلش کتابای درسی از فنون صرف، نحو، منطق. او را بازی رقم پوش داده، گلگلی که پرسان نکو. برادری را پوش نده، پوش قرآن حدیث تفاسیر و شروحات حدیث بگی که دین بفهمی. دین در کجاست؟ تو که وقتی از مدرسه فارغ میشی نگو من عالم شدم، بگو من نو کلی دروازه را پیدا کردم که قلف واز کنم، داخل خزانه شم، آلی بپالم جمع کنم، بعد از او سرش عمل بکنم. تو عالم نشده ایتالی را. واقعیت همونطور است. دین در کجاست؟ دین در چی چیز است؟ خب امروز حالات نیست. و فقط یک کتاب فقه در یک جای ما تقریر میکردم، بعد از ختم تقریر من نزدیک کرد خودم مولوی صاحب. من چی میگه؟ مولوی صاحب توی موضوع را خو گفتی، خب من یک کتاب دارم، دو کتاب اینطور گفته. من گفتم خب کده کی طور گفته؟ ما از کتاب گپ نزدیم، ما از قرآن و حدیث گپ زدیم. گپ ازی بزن. باز قرار شد بیچاره. دیگه چیز نداشت. گپ اینجاست که حالی سهولت خیلی زیاد شده. وقت تو زمینه تحقیق تلاش مکمل مهیا شده. موضوع را خودی در اینترنت بده، از 1000 مرجع در اون مورد بحث پیدا میکنی و بعد از خوب موازنه کن. حالی کتابا خود مکتبه که بری 2 کتاب متضاد فروخته میشه، یکیش روا کرده یک موضوع را، دیگهش ناروا. انصاف پیش خودی است برادرم. هر 2 کتاب بگی. کتاب سلفی و چیستا خوارج و مچم دیگه چی را بشناسه، کتاب از شیعه نوشته کرده، او را مطالعه کو. و وسیله گیری که شیخ البانی رحمت الله علیه نوشته کرده او را مطالعه کو. تو را بالله قسم انصاف کو که واقعیت در کجاست، چطور است. حالی خو انصاف پیش توست. تو یک کتاب هموی که مطابق نظری تصویر میگیری و کتاب دیگر را در عمر مطالعه نمیکنی، او محکم هستی او را وحی منزل میشماری. وحی منزل فقط که عالمش بیخی معصوم میدانی که هیچ خطا نمیشه. همونطور میگی نه، ما بار براتون گفتیم که گپی ما را قبول نکنه. و نه، اگر کسی قبول میکنه من حیث ازی که گپی فلانی است، این قطعا غلط است. این نمیره تقلیدی کورکورانه میگه، نمیره تقلیدی ناروا میگه. نه، گپ سنجش کو که با کتاب الله و سنت رسول الله سر میخوره یا نه. و امید توصیه ائمه بزرگوار هم است همیشه. برای ما امید توصیه را کرده. علما چرا یک کمی خو انصاف بکنن؟ سخت آیت پیادی تشبیه میده. این گپ عادی است، این گپ عادی نیست، بسیار سخت است. علم که حاصل کردی ایرا کما حقه، امو رقم که مناسب است به مردم برسان. مسئولیت ادا کن، مسئولیت ادا کن. تشبیه به مرکب به خاطری داده که بار سرش کتاب از خو میخوره علف. بار سرش کتاب از خو میخوره علف. طلا سرش بار است، خو بیچاره بازم علف خورده رایسته. علمایی که نعوذ بالله اینمی قسم است که الله برای قرآن و حدیث نصیب کرد میره که باز کدام ناحیه معاش میگه پرسان کو مناسب و امامت دارم. شما خودتان فکر بکنی. میگه در کابل بانک امامت دارم، نماز بری از وامیدم. چرا؟ به خاطری که این موضوع حرام دیگه تشویق میکنه. این بانک ها نیست کلش اونجا حرام است، تو ملایی میکنی. و تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. این آیت برای چی است؟ تو معاونت میکنی. ما علما رقم علما داریم. دبی روزه که عالم نمیگم شه اقدر افتخار میکرد که مولوی سیما در فلان جای است
3 وظیفه را نام گرفت. 3 وظیفه. یک وظیفهش خیلی خطرناک بود، خیلی. موبایل بود خو باز چیزی برش نگفتم. ما گفتم یک روز میبینیم که تو عجیب عالم هستی، تو چی رقم وظیفه را پیش میبری، او تو کدام علم تو را اجازه داده؟ خیرت است. ملا صاحب که پرسن خیرت است، و در اورانوس امام هستم، در بی‌نظیر امام هستم. چی رقم امام هستی؟ نکاح را بسته میکنم تمام روز در مجلس فسق و فجور حضور داره، زیر دول. واقع راست میگی. یا مع العلماء است. قرآن سخت حال دعوا میکرد ما علما هستیم. الله گفت که کدام علمی که عمل قتلش نباشه به نزد الله تبارک و تعالی ارزش نداره، بلکه حیثیتی نیده داره که نعوذ بالله سر مرکب کتابا را بار کده باشی. بئس مثل القوم الذين، خیلی بد است داستان او قومی که الذين كذبوا، نسبت دروغ کردن به آیات الله، به احکام الله تبارک و تعالی. خیلی بد است حالت از او، خیلی بد. احکام الله برشان گفته میشه و تکذیب میکنه، ما و شما و ایرت میکنه. خود ظالم است. از همون خاطر الله هدایت نصیبش نمیکنه. دمی حالت، دمی عقیده گمراهی خود باز مردم بشینه میگه ایرا حالی چطور شوه وقتی که این عقیده ضرور است، این کجا میره؟ من چی کنم که کجا میره؟ برای زمین کتابی الله آمده بود، چرا نخوند؟ چرا برش ننشست؟ حالی تو بفهم که سرنوشتش کدام طرف میره. یک کسی که عقیده یگانگی الله را قرآن برش گفته میشه نمیپذیره، هنوز مبارزه هنوز من نمیکنه مردم دیگه، تو چطور فیصله میکنی که کجا میره؟ قل یا الذین هادوا، بگوی کسانی که هادو یهود هستین، دعوای یهودیت داره، ان زعمتم، اگر شما گمان داری، انکم اولیاء لله، زعم در جای استعمال میشه که حقیقت نداشته باشه او گپ، و دعوا میکرد ما اولیاء الله هستیم. امروز هم امیتر طایفه ها وجود داره. ما فرقه ناجی هستیم، دیگهش میگه اهل سنت والجماعت. اتر زبانشان پر از آب میشه، هیچ پرسان نکن. یکیشان خیلی میگه ما شافعی است، به قدر اوه ناز میکنه، دیگهش حنفی، دیگهش حنبلی. همین نازار هر کس میکنه نمیکنه. قرآن برای از اینکه جواب او مردم خود عناد داشت، خب میدانست که پیغمبر حق است، اسلام آیینی که آورده حق است، لیکن به عناد دیگه پاره میگفتن که دلی از یاد درد کنه از مسلمانا. حالی چی جواب؟ آخری جواب است. آخری جواب مباهله است. مباهله چی را میگه؟ تو دعوا میکنی من حق هستم، من دعوا میکنم تو در مناظره جور نامدیم. بیایی که اینالی برایم در میدان، کلی اقاربی خود ما و شما بیاریم، دست جمعی دعوا میکنیم که الله تبارک و تعالی هر فرقه که ناحق است هلاک و برباد بسازه. کلگی اینی را میگه دعای دست جمعی و این را مباهله میگه. این آخری نقطه چی هست؟ منازعه است که دیگه به مناظرات نمیشه، به دلیل نمیشه، بس مباهله کنه. یهود دعوا داشتن، ما اولیاء الله هستیم، قرآن برش میگه. قل بگوی پیغمبر علیه السلام یا ایها الذین هادوا، کسایی که دعوای یهودیت داره، ان زعمتم، اگر شما گمان داری، انکم اولیاء لله، که شما اولیاء برای الله تبارک و تعالی هستی، نزدیک مقرب برای الله هستی، من دون الناس، بغیر از دیگه مردم. اینقدر متعصب بودن، میگفتن تنها ما هستیم، دیگه کسان ولی مقرب به الله نیست. فتمنوا الموت، پس آرزو کنی مرگ، یعنی که دعا از هر دو جانب و باز دعا کنیم و بگوییم که هر فریق گمراه الله تبارک و تعالی او را برباد و هلاک بسازه. تو نیست که مرگ طلب کنیم. مرگ طلب کردن در دین من است. در یک صورت مرگ طلب کردن من نیست، در اون صورتی که انسان در فتنه واقع شود و آل قریب است که تو را نعوذ بالله برای غلط بگردانه، اونجا مرگ طلب میشه. اون موقع فتنه، اون مرگم برای حفاظت دین طلب میکنی، اما طور نیست. وگرنه در حدیث من آمده مرگ کس طلب نمیکنه، اینجا مرگ طلب کردن نیست. فتمنوا الموت، آرزو کنید یعنی دعا کنید. هر دو فریق، ان کنتم صادقین، اگر واقعا شما راست میگی که ما اولیاء الله هستیم، بیایی علی معلوم میشه که یک مباهله بکنیم، بعد از این معلوم میشه که مصیبت سری کی پایین میشه. یهود به این گپ آماده نبود، بالکل به صدق میفهمیدن که اگر ما در میدان برایم دست بالا کنیم مصیبت سر ماست. چرا؟ واخو خدا میشناختن که ما چقدر خیانت ها در کتاب الله کردیم، ما چقدر عمر مردم فریب دادیم،
ما چقدر عمر قد احکام الله استهزا کردیم نعوذ بالله. امروز همی گپ است. امی مردم ها براید در بیرون براید همین طور مباهله کنیم. بی حاضر میشیم در مباهله که هر فریق ناحق است الله تباه کنه. بی حاضر است کس که حاضر شون که نمیشن به مناظره دلیلی گپا نمیشه در مباهله حاضر شون. دو ولا یتمنونه ابدا، هرگز یا آرزو نمیکنن تمنا نمیکنه ابدا به هیچ وقت. چرا؟ بما قدمت، به سبب او اعمالی که پیش فرستاده ایدیم دستایشان. کدام کار و کرداری که یا انجام داده او کار و کرداران قدر مصیبت بار است، قدر زشت است که به مجردی مرگ آمدن یاد جهنم هستند. از او خاطر یک روز زندگی را غنیمت میدانه، مثل که کافر و فاسق یک ساعت غنیمت میدانه. والله علیم بالظالمین، الله عالم است به او کسایی که از حد تجاوز میکنه، از این که ظلم زیاد. کتاب الله برش آمده، عالم هم است، صفات پیغمبر پنهان میکنه. کتاب الله آمده، توحید مبرهن ذکر شده او یا پنهان میکنه. چرا؟ از این که ظالم دیگه کجاست؟ قل ان الموت الذي تفرون منه، الله میگه تا که خدا میکنه که ما اینطور اولیاء الله هستیم ولیکن از مرگ خیلی زیاد میترسی. اونجا در سوره بقره تیر کرده بودیم یود احدهم لو یعمر 1000 سنه. دوست داره که یکی از یام چقدر عمر ببره؟ 1000 سال. منظورش زیاد است. چرا؟ با واسطه که یا خو عقیده آخرت داره. یا عقیده آخرت داره، باید کافر خیلی زیاد امیدی چی را داشته باشه زندگی را، لیکن یا از کافر کدم زیاد زندگی را خوش داره. چرا؟ مقصد زندگیش مال و مادیات دنیا گشته، کش و فش دنیا گشته، یا مرگ خوش نداره. قل بگوی پیغمبر علیه السلام ان الموت الذی یقینا نمو مرگی که تفرون منه شما از او فرار میکنه، فانه ملاقیکم، یقینا نمی مرگ رسنده است بری شما، روبرو شونده است همراه شما. حتما ثم تردون، مرگم تر مرگ عادی نیست، بازگردانیده میشه الی عالم الغیب، بسوی ذاتی که عالمی همه پنهان است. هر چیزی که در نظر انسان پنهان است او اثرش عالم است. و شهادت به او چیزایی که حاضر است پیش الله میری، الله برات مکمل حالاتی تا زندگی تا مکمل پیش میکنه. ای بنده تو را پیدا نکرده بودم، عقل نداده بودم، حواس نداده بودم، جسم نداده بودم، پیغمبر نبود، کتاب نبود، تو را راه جنت و دوزخ معرفی نکردم، از این عذابات تو را آگاه نکردم، خبر نکردم، کلی گپا را برات نگفته بودم. فینبئکم، باز خبر میده الله تبارک و تعالی یاره به خاطر دادن جزا بما کنتم تعملون، با آن چیزی که شما عمل کرده، چیزی را که انجام دادی الله براتون میگه. من نعمت دادم از علم، تو از پیش چی استفاده را کردی؟ من نعمت دادم از علم، تو از پیش چی استفاده را کردی؟ من تو را جسم دادم، من تو را حواس دادم، چی استفاده؟ کدام طرف روان بودی؟ کدام استفاده را کردی؟ بس الله برات میگه یا ایها الذین آمنو، اسم شبهشان بود ولی بودنشان خوینی گپ بود. یا ایها الذین آمنو، کسانی که ایمان آورده، اذا نودی للصلاة، وقتی که آواز داده شود، وقتی که آذان داده شود للصلاة، ندا آواز داده نمیگه، لیکن قاعده است که هرگاه کلمه الفاظ شرعی بیاید در قرآن و حدیث معنایش مفهوم شرعی گرفته میشه، لغوی گرفته نمیشه. ندا در لغت مطلق آواز میگه، اما در شریعت ندا عبارت از آذان است. اذا نودی للصلاة، وقتی که آذان داده شود برای نماز، من یوم الجمعه، در روز جمعه، فاسعوا الی ذکر الله، شما سعی بکنی، تلاش بکنی به ذکر الله تبارک و تعالی، اهتمام بکنی. تشریح میکنیم و ذر البیع، خرید و فروش بگذاری. ذالکم خیر لکم، بهتر است براتان، ان کنتم تعلمون، اگر علم داری. یهود می نازیدن، فخر میکردن ما روز شنبه داریم. الله تبارک و تعالی اینجا بیان میکنه که جمعه روز عبادتی است که الله تعیین کرده. از او خاطر بندگان خدا دعوت میده که در روز جمعه وقت آذان میشه شما معاملاتتان ترک میکنی. او یک نوع تنبیه برای امت پیغمبر است. چطور؟ یهود با اونمو روزی ساختگی خودشان، اگرچه خودشان ساخته بود قابل تعظیم نبود، لیکن منع شده بود در روز تعظیم مایی گرفتن از پیشان، او را رعایت میکرد، صورتا مخالفت نمیکرد، ظاهرا مخالفت، اگرچه در حقیقت مخالفت بود، لیکن در ظاهر که خودت نعوذ بالله گناهگار نشمارن،
مخالفت نمیکردن. تو مؤمن که تو روز الله برای عبادت مقرر کرده چرا مخالفت بکنی؟ کار و روزگاری تا میگیری، کار و روزگاری تا پیش میبری، نمیری به جمعه. تو باز دیگه از یهود کده پس نمیشی. او خود مقرر کرده بود احترام ظاهری برش داشت. مثل امروز قوانین کفری خودشان مقرر میکنه و پابند قوانین خودشان است. بسم الله الرحمن الرحیم. خود تو مسلمان قانون الله برات تعیین کرده او تو باز پابند به قانون الله نیستی. شما بگوی ای کسایی که ایمان آورده تقاضای ایمان هم است. ایمان چی را میگه؟ کلی فرامین تمام اوامر الله را پذیرفتن یک امرش است. اذا نودی للصلاة وقت آذان داده میشه برای نماز من یوم الجمعه در روز جمعه. آذان در وقت پیغمبر علیه السلام یک آذان بود. در حدیث ثابت است آذان در پیش دروازه داده میشد. تنها یک روایت آمده که در پیش منبر آذان داده شده. البته من نیست در پیش منبر آلی آذان. در او زمان به خاطر بیرون آذان داده میشد، لاسپیکر نبود، به خاطری که به مردم آواز برسه. از او خاطر یک آذان بود. 4 رکعت سنت منت نبود. تقریرای بدعتی فعلی واره نبود که پیش بخیزن یک ساعت تقریر کنه باز بخیزه 4 رکعت سنت به نام جمعه بخونه، بعد از او باز بخیزه خطبه بگویه. خطبه یک خطبه بود. پیغمبر دبین خطبه برای همیسته حمد و ثنای الله گفتن، شهادت دادن، دعا برای مسلمان ها کردن، درود بالای پیغمبر گفتن، دبین وعظ و نصیحت کردن. اینی خطبه معنی خطبه است، ارکان خطبه است. الحمدلله ما سرش عمل میکنیم. یک آذان داریم، دو نه. در زمان عثمان رضی الله عنه 2 آذان شد. 2 آذان به خاطر شد که مردم فراخ شد، مردم بازار گرم شد، به یک آذان نمیشونیدن. از او خاطر یک خانه به نام زورا بلند بود، در سر از اونجا آذان میگفت، باز بعد از او آذان دیگر در پیش دروازه مسجد میگفت. و این را بدعت گفتن نمیتونیم. چرا؟ سنتی کیست؟ خلفای راشدین. پیغمبر ما را امر کرده علیکم سنتی و سنت الخلفاء الراشدین. اما امروز به 2 آذان ضرورت نداریم. چرا؟ لاسپیکر است. یک آذان نه تنها که بازار کوه ها هم خبر کرده میتونه.
میتونه نمیتونه. از خاطر یک آذان علی گفته شد وای مخالفت نیست که وای عثمان رضی الله کرده بود به خاطر این علت کرده بود. از همون خاطر خلفای اربعه کدام مسائلی را که برای کدام موضوع سیاسی کرده باشه، یک موضوع علت کرده باشه که علت عالی موجود نشد، بس دیگه باز او حکم بالکل دم اولی شرط کرده میشه. موضوع طلاق سیگانه میه پشتی سر یا مامور رقم بود. در روز جمعه فسعوا الی ذکر الله، سعی دویدن میگه. او اونجا حدیث پیغمبر علیه السلام میگه وقتی که شما میایید نماز علیکم بالسکینه والوقار، به اطمینان به عزتمندی بیایید. یکی عوامی ماست که دروازه رو واس کنه که مولا امام در رکوسته درب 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 بیدا برو میشه. برادر خیر است، نرم چرا اونجا پایت بند میشه درب خودی تا موگار مردمی نماز دیگه مردم هم خراب میکنی، خشوعشان خراب میکنی. یکی خو این مسجدهای ماست خو تالی را لذتی نماز مردم نمیدونه، از خاطر برشان فرق نمیکنه که اگر قال مقال است، اگر هی هی است، اگر شور است، اگر دروازه غرس و غرس زده میشه. کسی که واقعا لذت نماز بدانه باز ادناترین جنجال برش بسیار تاثیر میکنه. باز میفهمی که اوه خشوع مرد کجا برد، من کجا بودم چرا او طرف برد. امروز گپا نیست. همین مردم است، این همین مردم که خود دعوی اسلام کرده آمده در نماز، اما در موبایلش در جیبش اتور ساز پر کرده که پرسان نکن. علماء احناف میگه عملی کثیر مفسد نماز است. اگر موبایل از جیب بکشه گل کنه او نمازش فاسد میشه. از اول که شروع میشه زنگ زدن، مردم با زده بی تلفن هم یاد نداره. تلفن خود که سه زنگ درفت بالا نکرد بفهم که مصروف از کدام کار کرد پیتلا گل کن. این جرم نمیفهمه که برای اصلاح نماز است. حرکتی که برای اصلاح نماز باشه او مفسد نماز نیست. پیغمبر علیه السلام بوتی خود موزه خود کشیده به خاطر که نجاست دایش بود، به خاطر اصلاح نماز بود، مفسد نماز نیست. پیغمبر علیه السلام حتی دروازه را واس کرده برای عایشه رضی الله عنها. دمیروش دروازه بود، تک تک کرده واس کرده. این مفسد نماز نیست. موبایل کشیدن چرا مفسد نماز باشه؟ باز قطعی یک دست حتی کشیده میتونی، اینی ترسای کرده میتونی، گل میتونیشه. این مردم ما خیلی طور نیست که یک دفعه بله نگفت خب بفهمی که مصروف است، باز شروع است دیگه که تو قطع میکنی. باز که این عجیب گپ است، عجیب آداب است. ما یقین بکنی زندگی رش نمیفهمیم که می آداب زندگی چیست. با ساز شروع می باشه دیگه در این مسجدتان. او یکی از علامات قیامت پیغمبر علامات صغرای شمی بود که سازا داخل شود در مساجد. اینمی مصداقش است. بالکل سازا داخل است. کل مساجد در هر نمازتمن یک چیسته بگوی یک ساز شروع میشه. ساز هم از زن اندی، از فاسقه و فاجره. این باز خود مسلمان شرمام نمیکنه. اینمی بی غیرت باز شرمام نمیکنه که من چی کرده. آینده خود اصلاح کنه. باز میبینی سبا باز بوسته. اینی حالت ماست. قرآن بر ما میگه اینجا سعی مراد اهتمام کردن است، لحاظ کردن. ساعت نماز جمعه که میرسید تیاری بگی. صحابه کرام از صبح وادی نماز تیاری میگرفتن. در 9 بجه و 10 بجه در مسجد نبوی جای نمی بود. او شروع بودن نوافل می خواندن، تلاوت قرآن شروع بود، اذکار می کردن. سنت به نام جمعه موجود نبود، نفل بود. کسی 2، کسی 4، کسی 6، کسی 8، کسی 12، هر قدر که وسیش بود نفل خوانده میرفت. کسی هم ثابت نمیتونه که 4 رکعت به نام جمعه سنت موجود باشه. آن چیزی که امر کرده پیغمبر تحیت المسجد، این مردم نمیخوانه. آن چیزی که مأمور نیست مردم میخوانن. خیر ما کدام طرف بریم؟ تو عالم هستی برو تحقیق کو، تو را بالله قسم تحقیق کو، کتابای حدیث چپا کو که به نام جمعه 4 رکعت سنت هست قبل از فرض. باز تو پیغمبر علیه السلام خطیب تحیت المسجد نمیکنه، مستقیم در سر منبر میبره، سلام میپرته، آذان داده میریش گفته میشه، بعد از این خطبه را ایراد میکنه تا میشه نماز فرض خوانده میشه. که الحمدلله در مسجد ما کلی گپا عملی است، فضل الله تبارک و تعالی است. و این را کمال خود نمیدانیم، احسان بزرگ الله تبارک و تعالی میدانیم. چرا؟ اهتمام بکو. وذر البیع، با ذکر الله بیه. ذکر الله اینجا شامل نماز، خطبه، همه وعظ، نصیحت، کلش به نام ذکر الله است. چرا؟ اسبابی است که الله را در یادت میاره. اسبابی است که واقعا تو را با الله رابطه تا قوی میسازه. ذکر الله است. دی باید تو اهتمام بکنی. وذر البیع، خرید و فروش بگذار. قرآن اینجا تنها بیع را ذکر کرده.
تنها بیع را ذکر کرده، دیگه امور و اعمال ذکر نکرده. چرا؟ به خاطری که بیع را از جاهای دور در نماز جمعه می آمدن. زیاد احتمام مردمی است که زود سودای خدا بکنه که باز نماز جمعه بره، باز بره پس وطن خود. در اونجا خو در یک مسجد نبوی نماز جمعه خوانده میشد، کلگی دوست داشت که پشت سر کی نماز بخونه؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. از او خاطر وزر البیع گفت که مهمترین گپ که مردم بسیار قطش علاقه و تلاش داره، از دیهاتا آمده سودا میگیره، اما سودا باید ترک شود. یعنی امر الله برش اهتمام شود، این امور دنیا باید ترک شود. امروز کجا هستن کسبگری ما، نفری ما، کل ما ساعت سعی میکنیم در چند استاد میشه؟ در 1 بجه. دم 1 بجه خدا میرسانه، در خود به خدا نمیرسانه. تو خبر داری جنابی مسلمان؟ اونجا داد از ثواب میزنی، اینجا در اول ساعت آمدن مثل که شتر قربانی کرده باشی. دمی قدر سالا شما کسی را دیده که یک نفری خیلی سرمایه‌داری ما شتر قربانی کرده باشه؟ دیده؟ توانش نداره. یک شتر چقدر قیمت داره؟ او تو در ساعت اول حاضر شدن مثل که شتر قربانی کرده ای. خود چرا این ثواب از پیش آدم بره؟ در ساعت دوم، سومش، چهارمش، زمانی که امام در خطبه شروع کرد، ملائک چی میکنه؟ بگه دفترهای خدا بند میکنه، تو بعد از خطبه میایی. ببینه دین چی را میگه، ما کدام گپا میفهمیم؟ راستونه بگه دعا میکنیم که ما مسلمانی واقعی هستیم، پابند سنت رسول الله. کوکی سنت رسول الله، فاسعوا الی ذکر الله. اشاره میکنه به او اعمالی که در سنت ثابت است، در حدیث ثابت است. شروع که اهتمام به او اعمال بکن. او اعمال چیست؟ در روز جمعه غسل است، لباس پاک پوشیدن هست، عطر زدن هست، مسواک زدن هست. این را باید آدم انجام بده او بروه، او به امام نزدیک بگه نشستن هست، او وقت آمدن در مسجد هست. این کلش در احادیث صحیح ثابت است و سنن جمعه شمرده میشه. در ذکر الله این کلش داخل است. تو وقت این اهتمام بکن. و ذر البیع، مراد از بیع هر شغلی که مانع از برای رفتن جمعه و خواندن جمعه میشه، اونو را باید تو بگذاری. خب گوشتان واز کنی. این حال شما بگی که همین جناب حاجی صاحب که امروز ملا صاحبو قطی 4 دانه 4 کلاه دیگر قطی خود برده ختم سرش میکنه و میگه که من قرآن زیاد دوست دارم. قسم برش بده بگو روز جمعه کجا بودی؟ در روز پنجشنبه قرآن ختم میکنی، روز جمعه من در پلک خود قطی خود گرفته نیم قوله کالا رم در جانش کرده، او میری در سالنگ و در تنگی سیاد و در قرغه و در پغمان چکر میزنی، او پس خفتن هم نمیرسی. او اونجا هم امی زن و دختری تا فیلم پوری که در رویسته جای فساق امونجا است. کسایی که پشت همی گپا میگرده امونجا است. برو که عکس دختری قد دستت موبایل موجود است. تو باز خود مسلمان میگی قرآن دوست داری؟ راست بگو. قرآن خو اینطور گفته بود اگر قرآن دوست داری خو اذا نودی للصلاة من یوم الجمعه فاسعوا الی ذکر الله. تو سعی برای چی کردی؟ برای شکم پرستی، برای خوشعیشی، عیش پرستی. حال از اونجا میوه بگی، از اونجا گوشت بگی، از اونجا قیمه بگی، از اونجا از صبح که یا شروع میکنن واده نماز تا 1 بجه را ایگا پارا میکنن تا که در مرکز فساد برسن. در مرکز چی؟ این سیاحت تنها در موتر جای میشه. این آدم قلبش بازو خوش در اینجا میشه. به الله قسم اگر دمی روز جمعه بعد از نماز جمعه برآمدی از نمازی تخوب خواندی، 1 چارک مالته را گرفتی در خانه خالیت رفتی، همشیریت رفتی، امید رفتی، بیشی با عزت مندی چایتان بخو که 1 بولک دعارم پشتید بکنه او برای از خانه که دلت خوش است. یعنی خیر است زنی تام قطی خود ببر، دختری تام ببر، آزاد بگو ما آمدیم میمان. که او خوش میشه و نمیشه؟ کجاست؟ یا خوشی را در مرکز فساق میدانه. کدام عمل است؟ این عملی کدام مردم است؟ ما خود مسلمان میگیریم میگیم ما محبت قطع قرآن داریم، ما قرآن قبول داریم. ما خیران به این ماندیم. این ختما یادتان باشه یکی خودنمایی کردن است. نعوذ بالله. در قلب یک چیز است و در ظاهر دیگر چیز میگی. در ختم مردم برده میگی که قرآن دوست دارم اما در قلب قطع قرآن دشمنی داری. نکو دیگه هم خود منافق نساز. نعوذ بالله. اما یک گناه بس است. خب کجاست؟ همین گپا کجاست؟ همین مردم کجاست؟ ذالکم خیر لکم. بله همه بدبختی ها از جهالت پیدا میشه. جهل الله اکبر. این انسان
دمو سرحد میرسانه که دیگه هیچ گفته نمیشه. قرآن همینطور میگه ذالکم خیر لکم، بهتر است برای شما، این کنتم تعلمون، اگر علم داره. علم که داشته باشی باز تو فرق میتونی ارزشی نماز جمعه و ارزشی خرغره که کدامش ارزشی زیاد داره. که علم نداشته باشی نعوذ بالله بوتل واره کلان شده ای نمیفهمی، فقط بخور بنوشه و تو چی میفهمی گپاره؟ یک افترت در دکان بودی، در دفتر بودی، کلی تعلقت قطیمادیات دنیا بود، کسی لافی کاری خود ازت کسی ترکت، بالکل آخرت فراموش کرده. امروز در جمعه برو که سیقل شوه، امو غبار، امو گپا، امو شبهات که جمع شده در روز جمعه بشی که سیقل شوه. ما فضل الله تور ملاها داریم که سیقل میقلم نمیشه، بجز از دعوت به بدعت، بجز از دعوت نعوذ بالله به این تور گپایی که در دین قطعا نیست. واقعات شروع کده می باشه که پرسان نکو، واقع سنگ تراش شروع میکنه نمیکنه. امروز خود این مصیبت هاست، ما کدام طرف بریم، چی کنیم؟ فاذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض، وقتی که تمام کرده شود نماز، فانتشروا فی الارض، شما پراگنده شوید در روی زمین، وابتغوا من فضل الله، طلب کنی از روزی که الله براتون نوشته کرده. روزی را الله فضل گفته، احسان گفته. واذکروا الله، بله اونجام که رفتی بگوی که نماز خواندیم دیگه به درد نیست. واذکروا الله، اگر خوراکم طلب میکنی، کار و روزگارم میکنی، الله را یاد کنی کثیرا زیاد. هر معامله را که میکنی الله را یاد کن که الله در اینجا کدام فرمان برم داده، چقدر اجازه برم داده. یک یاد کنی سبحان الله را در زبان گفته بری، الحمدلله را بگوی، لعلکم تفلحون، به خاطری که شما کامیاب شوی. چقدر خوب. دکاندار هستی، تسبیحاتی تا گفته برو دکانداری تا بکو. الله تو را منع نکرده. برخلاف یهود و نصارا، نظام مقدس اسلام جامع در بین عبادت و مسائل ضروری دنیاست. تو را امر نکرده الله که تنها کنج مسجد محکم بگی اج طرف نرو. برات گفته این موقع نماز جمعه بود، حتی مسئله ضروری خیلی مهمه تا ترک کن. خب به مجردی که نماز ختم شد، آلی دیگر تلاش بکو برو. فانتشروا فی الارض، برخلاف یهود و نصارا و روز شنبه و یک شنبه خدا هیچ نوع کار کرده نمیتونستن، حرام بود سرش. اما در اسلامی حرام نیست. برو طلب کو رزق الله را. اینی را میگه دین ما استوار به چیست؟ به برابری و عدالت است، نه افراد داره نه تفرید داره. دیگه موضوع فاذا قضیت الصلاة فا برای تعقیب مع الوصل میاد. امی علما اصولا را خواندن، با می مجردی که قضیت الصلاة پوره شد نماز، فانتشروا، فا آمده پراگنده شوی. دعا گفته در اینجا متصل در اینجا گپ این نیست که ما بشینه مردم که مولا امام صاحب که سنتای خدا خلاص میکنه باز دور میخوره. مراد از صلات قضیت صلات کدام صلات است؟ جمعه. برو آلی سنت جمعه که بعد از جمعه است، 4 رکعتام ثابت است، 2 رکعتام آمده در خانه در مسجد، اردوش ثابت است. حتی بعضی علما خو میگه که در مسجد میخواندی 2 بخواند خانه 4. کسی عکس میگه در مسجد میخواندی 4 در خانه 2. لیکن در حدیث اینطور تفکیک نآمده، بلکه هر اختیاری استی. یک آدم خیلی زیاد کارش عجله است، موترش میره سودا میگیره، 2 رکعت میخونه، خوی سنت جمعه است. اگر یک آدم نداره 4 رکعت میخونه، ثواب زیاد کار داره. هر چیز عالی در مساجد افغانستان چی است؟ 4 رکعت نماز احتیاطی. مولاها تمام روز جنگ داره در بین خود که نیت از چی رقم شود. پیشینی اخیر بگویم یا پیشینی آخری؟ اخیری پیشین بگویم یا آخری پیشین؟ این نکته را شما متوجه نیستی؟ مردم در جنجال انداخته، مردم بدعت صریح. پیغمبر نمیفهمید که همین دستور بر ما میداد که مردم اگر نماز جمعه تان این طور شار نبود، باز شما شک پیدا کردی که یاران شوه یا نشوه، باز 4 رکعت احتیاطی پیشینم بخوانی. در کدام کتاب است احتیاطی؟ پیغمبر نمیفهمه احتیاطی را، تو میفهمی احتیاطی را. عجیب است. راستی تا نبگوی کی در کدام حدیث هست که نماز جمعه قطعی نمازهای دیگه فرق داره؟ در تمام مسائلش بجز از جماعت تنها اینی فرق داره که نماز جمعه بدون جماعت نمیشه. مسجد
که او مسجد دائمی برای نماز مردم است، مطلقاً جمعه میشه. خرد است، کلان است. اوتر مساجدی که بسیار خرد است، یک محل است، یک قریه است، در اونجا یک مسجد کلان است، دیگه مسجدهای خرد داره، 10 خانه 12 خانه است. نمی قریه همینطور است، اصلا نیست. در اونجا واقعا در مسجد خرد تو شروع نکن. چرا؟ جمعه برای جمع کردن کلی همی قریه است که کلی قریه جمع شود. اما در شهر هر کدامش برای خود 1000 خانه 500 خانه چی داره؟ مقتدی داره. یا باید بالکل نماز جمعه بخونه. کی گفت کی نمیشه؟ باز احتیاطی از کجا؟ خب کسایی که اینی شرطا را میمانه که اینجا شهر باشه، مفتی و قاضی باشه که حدود رعایت کنه، دکانا باشه که هر نوع کسبگرد ای باشه که آینگر و زرگر و بگه پترگر و کلگی در این موجود باشه. این در کدام حدیث است؟ کدام حدیثی را گفته؟ تا امروز در یک ولسوالی یک ولایت نامشه نمیگیرم، در بسته ولسوالی نماز جمعه خوانده نمیشه. چرا؟ پاچای سی نداریم. خب دیگهش چی میگه؟ چرا؟ اینجا بازار است، هتل دارد، اردر دارد، موترا زیاد است، فلانی کسب اینجا وجود نداره، فلانی کسب کم است. در این حالت ما مبتلا هستیم. ببینید احکام الله معطل شده به مردم. نماز جمعه قریه ما نماز جمعه خوانده نمیشد، در قریه دیگه میرفتیم 40 دقیقه راست که خب تیز بری 40 دقیقه 3 نفر از کل قریه ما در نماز جمعه میرفت. چند؟ 3 نفر 150 خانه. چند؟ 150 خانه که یک نفر بگیریم چند میشه؟ از 150 نفر 3 نفر در نماز جمعه بره. خب این ملا همیشه ملای زمستانی و ملای رمضانی گرفته. ملای زمستانی و رمضانی کدام است؟ که ده سورت اخیری را حفظ کرده. این برای ما امامت میکرد. ما دین از کجا میفهمیدم؟ شما بگوید. در شکم مادر آدم دین نیاد میگیره؟ شما بگوید دیگه. تعجب در اینجاست که چرا عقل ما بیگانه است. باز دلیل چه میگیم؟ آلی که مسئله برش میگی اینجا 100 ملا تیر شده، 100 ملا وای گپا نگفت تو میگی همین قبرش نمیگی که 100 ملا کدام رقم ملا بود؟ فقط 10 سورت اخیری را اونم نیمه یاد کرده بود، پورا نه. در پاکستان در یک شاگرد قطم درس میخوان، میگه مولوی صاحب مهمان شو. ما گفتم بیکار نمیشم. میگه مولوی صاحب برای از این مهمان شو که یک دفعه قرائت امامی ما را بشنوی. من تعجب کردم. راستی یک شام برابر شدیم. شما باور بر الله بکنه 10 نفر قطمه امونجا رفتیم، اگه یک نفرم باقی مونده باشه از خنده که یک رقم شروع کرد، یک رقم سوره فاتحه میخوان، برآمدیم بریختیم که وجه بازالی مردم مرالت نکنه. یک چیزی بود، یک چیزی خوانده میشد. دمو پاکستانی که قدر علم ترقی داره اونطور حالت است. دی افغانستان ما همینطور است. اینی حالتای ماست. فیضا قضیت الصلاة، قرآن میگه که نماز ختم شد، نماز جمعه بری دیگه. او اینجا میگه نه احتیاطی. نماز جمعه را که از مردم سوال میکنی چند میگه براتون؟ 12 رکعت است. چند؟ نماز جمعه چند رکعت است؟ فرضش 2، سنتش یا 4 یا 2، هر کدامش که اون بعد از فرض است. این ملاها جنجال داره، نزاع داره، های و هوی است، کتاب عطا میکنن. خب اینجا گفته، این کتاب نمیگه با کدام دلیل گفته. ایره خو گفته، خو کجا گفت؟ با کدام سند گفته؟ با کدام دلیل گفته؟ طریقه عبادت پیغمبر برای ما مشروع کرده یا نه که یک عالم؟ بگوی پیغمبر. سند از اونجا بکش. وابتغوا من فضل الله، طلب کنی شما از فضل و احسان الله که رزق است، برید معاش طلب معاش بکنی. البته اینجا امر واجبی و ضروری نیست. اگه یک آدم نمیره، ضرورت نداره، قرامیش نه ذکر عبادت الله را میکنه. بعضی مردم به خاطر که ساعت جمعه را که موافق میشه دعا را الله قبول میکنه. در یک روایت این میسته که بعد از نماز جمعه تا دیگر است، در یک روایت از دیگر تا شام است. از او خاطر مردم ها میباشه ذکر الله را کرده، تلاوت قرآن میکنه، دعا میکنه، هیچ پروا نداره. این فقط مخالفتی کی است؟ یهود و نصارا که قطعا از مخالف شویم. وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا، یاد کنی الله تبارک و تعالی را زیاد. یعنی نشوه که نعوذ بالله بنابر انجام دادن کارهای دنیا او قدر غافل شوی که حال دیگه احکام و عبادات فراموش کنی، نه دیگه را بخوانی نه شامه. چرا؟ به خاطری که جمعه را خواندیم.
مردمای ما که ایده بخونه باز پیشی نمیخونه. نه، حالان که ایده که خواندیم جمعه خوانده نمیشه. تنها امام باید ضروریست بخونه، با دیگه دلش که میخونه یا نمیخونه. در اون روز که عید باشه، در اون روز جمعه باشه. و اذا رأوا تجارتا او لهوا انفضوا، الله میگه وقتی که ببینن تجارت او لهوا یا چیزی که تماشا کننده مشغول کننده است، و من التجارت از چیزای تجارت ببینه، لهوا انفضوا الیها متفرق میشن، پراگنده میشن الیها بسوی همی تجارت، و ترکوک قائما تو را میگذارن استاده. همینطور شد سال خیلی چی بود؟ خوراک در تمامی بود. قافله رفته بود طرف شام و پس می آمد. روز جمعه بود. قاعده ای بود که وقتی قافله داخل می شد یک اوازه می چسبید و یک علامت داشتن. این همی سر و صدا شروع شد که حالا قافله امی خطبه جمعه چی بود؟ مثل عید واره. بعد از چی بود؟ عید بعد از نماز بود. کلگی خطبه را اعلان کردن، غیر 12 نفر قطعی باقی ماند. پیغمبر علیه الصلوة والسلام دیگه کلگی رفتن. الله تبارک و تعالی آیت روان کرد و خطبه جمعه قبل از نماز جمعه شد. خطبه جمعه شرط است، ضروری است. او خطبه عید اگر کسی برش نشینه میره، هیچ کدام گپی نداره، هیچ پروا نداره. این ضروری شد. الله تبارک و تعالی یاد میکنه اگرچه این مردم سرزنش نکرد، اما طور غایبانه تعبیر کرد الله تبارک و تعالی. اینقدر شان و احترام صحابه کرام است. چرا؟ صحابه از این خاطر نرفت که بد میبینه خطبه را، نعوذ بالله اعراض داره. صحابه برای اظهار خوشی که استقبال کنه قافله را، که موقع طور موقع بوده که خوراک و گپا مکمل خلاص شده بود، کلگی منتظر همین قافله بود. وگرنه اگر صحابه میفهمید که این اعلان کردنش نادرست است، باز با هیچ وجه نمیرفتن. خو الله ای را ذکر کرد، آینده مکمل تنبیه شد. قل بگوی پیغمبر علیه السلام ما عند الله خیر من الله، آن چیزی که به نزد الله تبارک و تعالی است و بهتر است، من الله و من التجاره، از چیزای تماشا کننده و از تجارت کردن. بله، در روز جمعه امی دو چیز انسان واقعا غافل می سازه. یکی چیزای تماشا، منظره که اون قرقه و ایجا میری. تماشای دیگه هم وجود داره که آدم مصرف میکنه. آلی شما در کابل دیده سگ جنگی، مرکب جنگی، گو جنگی، او بودنه و قزلاق و کفتری گپا را خو میبینی. روزای جمعه چیز فساقی که است در جای مجلس داره نداره. قرآن امیره میگه، قرآن امیره میگه. قل بگو پیغمبر علیه السلام ما عند الله، آن چیزی که به نزد الله است، خیرون بهتر است، من الله از چیزایی که تو را مصروف میسازه تماشا میکنی، و من التجاره. روز جمعه اکثر مردم برای تجارت، این روز جمعه بازار است. چی است بگه؟ جمعه بازار. جمعه بازار در کجاست؟ در موجای میلا. در موجای میلا میبره هر چیزی خدا. چی میگه؟ بگه کیمیا لاف میزنه امروز اینقدر کباب میگه فروختم. برادر خو نماز جمعه تا به باد دادی، کباب خو فروختی. خو قرآن برات میگه که بهتر است. والله اگر تو میگی روزی پیدا نمیشه، والله خیر الرازقین، الله تبارک و تعالی بهتر روزی دهنده است. یعنی الله بله، از دیگه طرف هم تو رزق کمایی میکنی. بهترین روزی دهنده کیست؟ الله تبارک و تعالی است. او در چیزی کم برکت میندازه او در چیزی زیاد سعی کنی که یه چیز باقی نمیمانه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. तुम्हारा नूरानी किताब, इंकलाबी किताब,
مزامین لري ښکلې ویناوې دي ښکلې مزامین لري ښکلې ویناوې دي شتا پکې توحید هم دغه یې تلاوې دي شتا پکې توحید هم دغه یې تلاوې دي هم پکې جهاد ستر نورانما دې ستر نورانما دې کله چې راغله په دنیا کې لرحمان نومې د قرآن نومې د قرآن نومې د قرآن نومې د قرآن ستر نورانما دې ستر نورانما دې کله چې راغله په دنیا کې لرحمان نومې د قرآن بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سوره تغابن شروع میشه. این سوره را به نام تغابن میگه. تغابن از غبن گرفته شده. غبن خساره را میگه، تاوان میگه. یک چیز که بخری به قیمتی بالا میگه والا سرم غبن کرده، مرا تاوانی کرده. یکی از نامهای روز قیامت در اونجا دمی صورت میاد تغابن، روزی که اظهار خساره میشه. در این دنیا هیچ کس نمیفهمه که چقدر خساره و تاوان کردیم. اونجا باز معلوم میشه که تاوان و خساره را کی کرده و چه قسم کرده. موضوع مهم است، از او خاطر سورت نامیده به می نام. 108م سورت است که قبل سوره صف و بعد سوره تحریم نازل شده. سورت مدنی است، از همون خاطر احکام در اینجا ذکر میشه. ارتباط این سورت قط ما قبل، در ما قبل رد بالای یهود شد، منافقین شد. ار دو طایفه را الله تبارک و تعالی اوصاف مذمومیش ذکر کرد. از اخلاص و صداقتمندی کار نگرفتن، وفاداری نکردن، وگرنه الله چقدر موقع برشان میاثر کرده بود. وقتی انسان همینطور فکر میکنه که این منافقین در مجلس پیغمبر علیه السلام حاضر می بودن، تقریر پیغمبر هم میشنیدن، گپی پیغمبر هم میشنیدن، عمل کردی پیغمبر هم میدیدن، باز نمونه های صداقت پیغمبر هم مشاهده میکردن در جهادا، در میدانا. ولی این بدبختا، بزرگ بدبخت همی مردم است. زیاد تاوان و خساره را کدام مردم کرده؟ امی مردم که اینطور موقع و زمینه برشان میاثر شد، آخرام در کدام طرف بره؟ جهنم بره، نعوذ بالله. یک مجلس، هم مجلسی پیغمبر علیه السلام چقدر افتخار است. یک هم مجلسی، هم کلامی با اون پیغمبر که یک سوال از پیشش میکنی، چی جای ازی که تو از همون خاطر زیاد خسارمند امی مردم است. اینجا الله امی بیان از این را میکنه که خساریشه، که اونجا باز معلوم میشه که چقدر خساره کردی، الله چه احساناتی کرده بود سرت و تو یک احسان در نظر نگرفتی، کل را فراموش کردی، به باد هوا دادی. واقعا با کسی که همچو فرصت میاثر میشه، از همچو فرصت استفاده نمیکنه، این بسیار بدبخت است. واقعا ما گاهی براتون میگم، واقعا براتون میگم این چانس است. یاد داشته باشه، اینطور ترجمه ها نخواد دوام کنه، این را یاد داشته باشه. یا اینطور درس ها نخواد موقعش بیا، خو استفاده کنیم. نگوی دیگه سال باز ترجمه میشینیم، نگوی باز در رمضان میم، نه، اینمی موقعیت است. در رمضان دیگه به الله معلوم که چه انقلابات و تغییرات میاد. در زمستان دیگه چه انقلابات و تغییرات میاد. تو زنده هستی یعنی که از این دنیا رفتی، یا در کدام حالت گرفتار هستی. خصوصا برادرها و خواهرای جوانی ما، یا خو تغییرات در زندگیش خیلی زیاد میاد، بسیار زیاد تغییر میاد. از او خاطر من میگم همیشه که فرصت ها را در نظر بگیره. این صورت در حقیقت ما را بیدار به این میکنه که سعی کنی از فرصت استفاده کنی، که هر وقت گیری آدم نمیاد. واقعا همونطور است، واقعا همونطور است. بسم الله الرحمن الرحیم شروع میکنم به نام الله که بی اندازه مهربان نهایت رحم کننده است. یسبح لله، به پاکی یاد میکنه.
لله خاص برای الله تبارک و تعالی ما آن چیزی که فی السماوات در آسمان هاست و ما فی الارض آن چیزی که در زمین است. له الملک، کل اختیارات و پادشاهی تصرف خاص برای الله تبارک و تعالی است. و له الحمد، هم ستایش ها هم صفات الوهیت مخصوص الله تبارک و تعالی است، دیگه کس قطعش حق نداره. و هو علی کل شیء قدیر، الله بالای همه چیزا قدرت داره. میتونست که کلگی را مؤمن پیدا کنه یا تنها کافر پیدا کنه، الله میتونست، لیکن پیدا نکرد، بلکه بعضی را مؤمن بعضی کافر. الله کلگی را مؤمن پیدا کرده، خود توستی که راه کفر گرفته. قرآن میگه هو الذی، الله او ذاتی است، خلقکم که شما را پیدا کرد با عقیده توحید، در فطرتتان توحید گذاشته بود، قابلیت پذیرش عقیده حق داشتی، لیکن فمنکم، بعضی از شما کافر شد. کافر شدن به کسب شماست که راه غلط انتخاب کرده. الله شما را از اول کافر پیدا نکرده، مجبور به کفر نکرده. و منکم مؤمن، بعضی از شما بالکل راه ایمان پیش گرفته مؤمن شده. قرآن کریم فقط دو جماعت ذکر میکنه. در دنیا دو جماعت است، الکفر ملت واحده، کفر کلش است یک ملت، مسلمان کلش یک ملت است. مسلمان در حقیقت راههای متعدد نداره. کسی که میگه که مسلمان ها اسلام راه متعدد داره دروغ میگه. راه اسلام یک راست، راه کتاب الله و سنت رسول الله است. اگر کسی ثابت کرد که دیگر راه هم هست، ما میگم بیشک. اگر از امام مذهبی خود ثابت کرد که یک راه دیگه هم هست، ما بالکل تسلیم میشیم، خود ثابت نمیتونه. راه اسلام یک راست. قرآن در مبنای اینمی دو نظریه، فقط خط مشی زندگی کلگی مشخص است، راه کفر، راه اسلام، او به دست خودت است. چرا؟ کلش توصیف شده، مواصفات و مشخصاتش بیان شده، کدام را تعقیب میکنی؟ برای ما الله میگه والله بما تعملون بصیر. معلوم شد که کسی مؤمن کسی کافر شد در کدام خط مشیش علیده است، نظراتشان علیده است، ثمره اعمالشان هم علیده است، عملشان هم علیده است. خب کس نگویه که مرچی میکنم بازخواست نیست، اگر ما محنتا میکنم در راه دین بازخواست نیست. نه، والله بما تعملون بصیر. الله به هر چی که انجام میده، خوب است بد است، در روشنی ایمان است یا نعوذ بالله در تاریکی کفر است، مکمل الله بیناست. خلق السماوات، چطور راه را برات مشخص کرده؟ خلق السماوات، پیدا کرده آسمان ها را، والارض زمین، بالحق، به خاطر ظاهر شدن حق، که یک دفعه سنجش کنی که این کائنات منظم روان است، هستی بزرگی در پشت سرش است که را به این نظم روان کرده، اما ذات قابل پرستش است. برای تو پیدا کرده. یک، پیدا کرده الله آسمان ها و الارض زمین بالحق، به تدبیر درست پیدا کرده. اتر تدبیر درست الله در آسمان و زمین کرده که سیارات ببی، این چیزایی که در زمین میرویه، این نظم ببی که یک دم مکمل در خدمت انسان است. ما چطور خدمت الله را نکنیم؟ اگر او طرف نظرت کار نمیکنه، در خود متوجه شو، چی رقم متوجه میکنه ما را؟ و صورکم، شما را صورت داده، فاحسن صورکم، بهترین صورت برای شما نصیب کرده. نشان قدرت الله بیان میکنه که ما را وادار به این میسازه که باید ایمان داشته باشیم، راه ایمان مشخص کنیم. او کدام است؟ در چند فوت وجود انسان که به میلیاردها و کروڑها انسان است، امی قدر انسان ها تو میبینی که در شکلشان هماهنگی باشه، یک رقم شوه؟ قطعا نه. خو یک کسی دیگه بگو که من 100 دانه چیز با هم جدا میکنم، همینطور به می اندازه، یک در شکل، ولی در یک شکل امی رقم تفاوت بیاره. به میلیاردها و کروڑها انسان است، خود 2 نفر به یک شکل قطعا پیدا کرده نمیتونه. با صورت انسان واقعا صورت زیبا، در مورد صورت براتون پیش گپ زدیم. فاحسن صورکم، درست ساخته شکلای شما را، و الیه المصیر، صورتای انسان متنوع کرده، کسی سیاه کسی سفید، کسی مربوط یک قوم کسی دیگر قوم، زبانا متفاوت، در هر طرف اطراف جهان زندگی میکنه. خود نگویی که همینطور پراگندگی است، آخر پس جمع‌آوری است. و الیه خاص، به سوی الله تبارک و تعالی المصیر، بازگشت است. چی کردی؟ در فلان جای حکومت برات دادم، اینی طور وجود دادم، اینی چیز به خدمتت بود، چی کردی؟ بیار.
یعلم ما فی السماوات، چی خبر داره از ما که چی کارا کردیم؟ یعلم ما فی السماوات، میدانه آن چیزی که در آسمان است، و الارض، در زمین است، و یعلم، میدانه ما تسرون، و چیزایی که شما پنهان انجام داده یا در دلایتان پنهان نگاه کرده، نیت، اراده، عقیده، و ما تعلنون، آن چیزی را که شما آشکار کرده در زبانتان یا به عملتان. والله علیم بذات الصدور، الله عالم است به کسانی که صاحب سینه است، یعنی رازایی که در سینه داره مکمل الله آگاه است. اینطور فکر نکن. الله باز تو را تنبیه میده، آگاه میکنه تا. الم یاتکم نبأ الذین کفروا، اگر از رای قدرت بیرونی الله جور نشدی، رای ایمان پیدا نکردی، به خودت متوجه کرد، به خود تو را متوجه کرد که در اونجا نظر بکن. اگر به او توجه نظر نکردی، عالی، احوال گذشته ها را هم یک کمی در نظر بگی، تجربه کو. الم یاتکم، نامده براتان نبأ الذین، واقعات کسانی که کفروا، انکار کردن از دلایل حق، من قبل، پیش از شما، و نپذیرفتن بندگی الله را، نعوذ بالله بندگی مخلوق الله را شروع کردن. فذاقوا، چشیدن وبال امرهم، جزای کار خدا، عمل خدا. ولهم عذاب الیم، برای از یا عذاب دردناک است. تم به من نقش و قدم از او نروی که به مو سرنوشت تم دوچار میشی. ذالک بانه کانت، چرا مردم مستحق عذاب علیم شد؟ الله خود ظالم نیست. ذالک بانه، ای عذاب دادن علیم به او مردمای سابقه به خاطر عزیز. بانه کانت، شان سخنی است که کانت بود امو مردمای سابقه، تأتیهم، میامد برشان، رسولهم، انبیاء علیهم السلامشان. خود دعوا میکرد دیگه، دعوای از او یا چرا میپذیرفت؟ نه، بالبینات، به معجزات که تصدیق نبوتشان میکرد. معجزه امو امر میگه که دیگه کل عالم از انجام از او عاجز باشه بغیر از پیغمبر. پس وقتی که یک کاری انجام میده بالکل در دعوای خود صادق است. فقالو، اول اعتراضی از یا چی بود بدبختا؟ در او زمان به یک شکل، در این زمان به شکل دیگه. شکل دیگه زمان هم براتان میگم. اول اعتراض سری پیغمبر چی بود؟ فقالو، میگفتن ابشر یهدوننا، انسان است که ما را هدایت میکنه؟ یا یک انسان، ما یک انسان؟ این اعتراض دائمی در طول تاریخ علیه پیغمبر شده. در او زمان همینطور میگفت نه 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 نه، کسی که بشر باشه ما گپش قبول نداریم، این ما را هدایت کنه، باید موافق کسا باشه، من خود بشر هستم. امروز هم در امت پیغمبر علیه السلام بدبختا پیدا شده، دین نمیدانه، قرآن نمیدانه، ریشای نمی قدر گریانا در تقریرهای خودم میکنه، بازم میگه پیغمبر نور بود. انکار از بشریت میفهمه. این اعتراض است. پیغمبر میگه بشر نبود، نور بود، نور سایه نداشت. گپای واهی را خود میسازن، میگن قرآن چیخ میزنه اینما انا بشر مثلکم. کل عالم ادناترین طفل پرسان کنی قبر پیغمبر برات نشان میده، در مسجد نبوی در مابینش است. یکی از حکمتها امیسته که از عالم دنیا میایه قبر کی را ببینه؟ محمد رسول الله را ببینه، که باز عقیده الوهیت پیغمبر را نکنه، کی را الله بگوید نعوذ بالله، کلگی ببینه که اینی پیغمبر است، این قبرش است. ولی این بدبختا دیجا همین مردمای نعوذ بالله گمراه در مجلس که همین علما که خود در تلویزیون ها اینی قدر میپندانه در تقریرشان نشسته است، یک ملای ناملا خیسته میگه مردم پیدا شده که پیغمبر نور نمیگه، مردم پیغمبر نور است. همین جنابای مفتیای تلویزیون ها نشسته کلون چپناک که داره مواری، یک نمیگه که تو غلط میکنی که پیغمبر نور است، پیغمبر بشر است. ما پیش تیر کردیم که کسی از بشریت پیغمبر منکر شود چیز نص صریح قرآن انکار میکنه. پیغمبر تولد نشده، تعجب. امی مردم باز تولد پیغمبر چی میگیره؟ جشن. چقدر تناقض در کلامشان است. اونجا میگه نور است، اونجا میگه از مادر تولد شده، جشن میگیره. چی تبا کرده ای علامه؟ این مردمه که در اون مجلس ببینی یک رقم گریان بریازی میکنه که پرسان نکو که مردم از بشریت پیغمبر منکر است، مردم گریان میکنه که چرا نور برش نمیگه. عجیب گپ است. این اعتراضی بود که سابق هم بود، هم است. فکفروا، انکار کردن نظام الله را نپذیرفت، و تولوا، اعراض کردن، گفتن ما سر و کاری نداریم. امروز ما ترجمه قرآنی مردم سر و کار نداره، میگن نه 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 نه، چیزی که بر ما داده شده رای ما راسته،
با شما سر و کاری نداریم، قرآن و حدیث اونجا بان، ما از دل خود میگیریم، از اونجا میگیریم، لدونیستا فلان است میگه. واستغنى الله بنیازی خود ظاهر میکنه. از چیسته؟ واستغنى الله بنیاز است الله تبارک و تعالی از ایمان آوردن از یا. اگه این مردم ایمان نبیاره به الله چی ضرر و نقصان است؟ والله غنی، الله بی‌پرواست، هیچ ضرورت نداره. حمید، ستایشش کرده شده. اگه این مردم ثنای الله را بگوی، اگه نگویه مخلوق دیگه است که ثنای الله را میگه. زعم الذین، گمان کردن کسانی که کفروا از نظام حق انکار کردن، الله یبعثو، که هرگز یا زنده کرده نمیشه، از او خاطر آزاد چکر زدن. قل بگوی پیغمبر علیه السلام بلا چرا زنده نمیشه؟ و ربی قسم به مالک و متصرفی ما لتبعثن، خامخا شما زنده کرده میشه، ثم لتنبؤن، بعد از او خبر براتون داده میشه، بما عملتم، به آن چیزی که انجام داده، یعنی عملتان جزایش میبینه. و ذالک علی الله یسیر، ایده ذهن تو میگه که تو انسان هستی، عاجز هستی، میگه ایقا مخلوقات اعمالش از کدام تاریخ تا کدام تاریخ مختلف نوع کارا و عقیده و رازا داره. ایره چی رقم جمع کنیم؟ انسان سری خود قیاس نکو، ای الله است، الله. و ذالک علی الله یسیر، ای بالای جمع کردن و خبر دادن، نتیجه عمل دادن، کلش بالای الله یسیر و آسان است. الله را سری خود قیاس نکو، الله هست. فآمنوا بالله و رسوله، پس ایمان به یک الله بیاره، الله را مستحق عبادت بشماره، کسی دیگر را قطع شریک نکنه. و رسوله، ایمان به یک پیغمبر بیاره، رسول رهنما و رهبر جور کنه. تابعداری تنها پیغمبر ما کم بگیره، در راه نقش قدم پیغمبر بره، از خود شما نقشه ها جور نکنه، از خود چیزها را جور نکنه. قرآن نمیده میگه، از ما دعوت میکنه نقشه کسی دیگر نپذیره، راه و روش کسی دیگر روان نشوه. الله بر ما میگه ایمان به رسول امی معنا داره که ما هر عبادت الله را به نقشه کی انجام میدیم؟ پیغمبر. بس. و نور الذی، ایمان بیاره به نور. اینجا نور عبارت از قرآن است. نور چی را میگه؟ که خود ظاهر است، دیگه چیزا را نمایان میکنه. قرآن صداقتش، بلاغتش، فصاحتش بگه مشتمل به مطالب خیلی عالی، اتر علومی که بالکل انسان حیران میمانه، موافق فطرت و عقل است. خود قرآن داره که بالکل واضح است صداقتش، بلکه به دنیا روشنی داده ما و شما را، برای ما و شما روشنی داد که بله جهان دیگه است، این مبارزه است، ما برای چی آمدیم، کدام طرف روان هستیم. قرآن بر ما میگه این نور است، جهان روشن کرده. خب الذی، امون نوری که انزلنا، ما روان کردیم از بالا. الله میگه خود اوی ساخته کسی نیست، پیغمبر از ذهن خود جور نکرده، الله روان کرده. والله بما تعملون خبیر، که الله روان کرده، بعد از شما عمل میکنی یا نمیکنی الله سرش خبردار است با آن چیزی که شما انجام میده. والله بما تعملون خبیر، الله با آن چیزی که شما انجام میده خبردار است. یوم یجمعکم، روزی که جمع میکنه شما را، لیوم الجمع، فی یوم الجمع، در روزی جمع کردن، قیامت روزی جمع میگه. چرا؟ انسانا، جنیات، ملائک، بگوی اولیاء، پیغمبران، ملنگا، فقیرا، پیرا، تابعدارا، ملاها، بگوی مقتدیا، کلگی جمع میشه، کلگی، هر کس حساب دهی میده. الله اکبر. بسیار او روز جمع است که فرقه شده میره، ولی کسی که در زیر بیرق محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه، که واقعا از سنتش دفاع کرده، پیروی کرده، محنت کشیده، نه به او کسایی که از خود دین جور کرده روی بودن، نعوذ بالله، اونطور نباشه. ذالک یوم التغابن، این روزی اظهار خساره است. امروز دیگه معلوم میشه. تغابن روزی برد و باخت که برش بگیم، برد و باختی نمی روز است که چی کرده ای، خسارت معلوم و نمایان میشه. اونجا معلوم میشه که تو خساره کرده یا فایده کرده. روز تغابن است. بله کفار در حدیث میگه، پیغمبر علیه السلام میگه برای هر کافر جایش در جنت هم است، در دوزخ هم است، به مؤمن هم جای جنت هم است، دوزخ هم است. زمانی که مؤمن در جنت میره، جای دوزخیش برش پیش میکنه، الله برش میگه که اگر تو ایمان نمی آوردی، پابند طریقه پیغمبر نمیشدی، اینی جایت بود. باز وقتی نجات یافته این آدم سخت خوش وقت میشه که الحمدلله ایمان داشتم، اگرنی دو عذاب. کافران جای در جنت دارم، یاره جای جنتش نشان میده، میگه ای بدبخت،
اگر تو رای کفر اختیار نمی کردی این نمی جایید بود. سخت اظهار افسوس میکنه. اونجا میفهمه که چقدر خساره کردیم. خساره کی را میگه؟ که اصل سرمایه را از دست دادی. الله چقدر سرمایه بزرگ برات داد. این عمره، این عمله، این استعداده، این قابلیته، این خدمته که تو حاکم هستی، کل چیز محکومی توست، در زیر اراده تو قرار داره. تو چرا رای حق نپیمودی؟ این روزی تغابن است. آیا مؤمنان چی میکنه؟ تغابن برش است خساره؟ بله. مؤمنان اونجا افسوس میکنه که کاش که در جای یک دفعه سبحان الله 20 دفعه میگفتم، یک الحمدلله 100 دفعه میگفتم، اونجا باز اظهار خساره. چرا نماز خدا بسیار خوب انجام میدادم به خشوع؟ چرا نماز خدا به جماعت انجام ندادم؟ چرا ما عقیده توحید نپذیرفتم؟ این خساره ها در اونجا معلوم میشه. به گناهگارم است، به غیر گناهگارم. و من یؤمن بالله، قرآن برای ما میگه، اینجا فیصله کرده. و من یؤمن بالله، کدام مردم است که اونجا خساره نکرده؟ کسی که ایمان به الله تبارک و تعالی داره، ایمان آورده به الله تبارک و تعالی، و یعمل صالحا مسلسل، به طریق دوام عمل صالح انجام داده. عمل صالح رو میشناسه که خاص به خاطر رضای الله، به نقشه کی؟ رسول الله. یکفر عنه، دور میکنه از این سیئاتی، گناهایش، پاشه پوشی کمی کوتاهی که از پیش شده، الله به نیت امی تابعداری امی ایمان او را هم دور میکنه. و یدخل، و داخل میکنه ایرا جنات، در باغات تجری که روان میباشه، من تحت از زیر درخت و قصرایش الانهار و جویا، خالدین فیها ابدا، همیشه در اونجا. ذالک الفوز العظیم، این کامیابی بزرگ است که اونجا نهایت فیصله طرف جنت میشه. الله همینطور فیصله در حق ایمان بکنه. والذین کفروا، کسانی که انکار کردن از نظام الله، و کذبوا بآیاتنا، احکام الله را تکذیب کرد، دلایل توحید الله را دروغ شمرد، نعوذ بالله. آیاتی که در مورد بعث بعد الموت بود، جنت بود، دوزخ بود، کلش دروغ شمرد. اولئک، ایتور مردم اصحاب النار، ملازمین آتش است، خالدین فیها، همیشه در آتش، و بئس المصیر، خیلی بد جای بازگشت است ای آتش. ما اصاب من مصیبت، تقدیر چقدر فایده داره؟ بله، این دفع یک وهم است. خب وقتی که کسای مؤمن است الله واره عزت میده. ما خب بسیار مؤمنای واقعی را، دعوتگرا را، اولیاء را، بزرگای دین، علمای واقعی را دیدیم که در سخت محنت و تکلیف ها قرار داره. یا چرا قرار داره؟ جواب است ما اصاب من مصیبت، نمیرسه یک مصیبت الا باذن الله، مگر به حکم کی؟ الله فیصله کرده. و من یؤمن بالله، کسی که عقیده به الله داره، یهدی قلبه، راه یافته قلبی ازی میفهمه که چرا برام مصیبت رسیده، یا برای پخته شدن این است که من کدام درجه را الله برام نوشته کرده، دیگه ایتر عمل انجام ندادم که به او درجه برسم، از او خاطر مورد مصیبت امتحان قرار گرفتم که به او درجه برسم. یک یا است که متوجه میشه بله از ما کدام خطایی کوتاهی است، در راه کمی پای خدا کج ماندیم، آلی در تلاش ازی میشه که کدام جای کج ماندیم خدا راست میکنه. یک دیگه اگر کدام تکلیف برش رسیده میگه الله برام چی کرده؟ نوشته کرده. مکمل تسلی است، الله نوشته کرده. والله بكل شيء علیم، الله به هر چیز علم داره، مصلحت ها را او میدانه که برای کی مصیبت روان کنه نکنه، کی را یک چیز بده کی را دیگه چیز. الله علیم است. وقتی که ما خود در کدام گبی کدام منجلاب دیدیم، بعد الله علیم است، او میدانه. البته من لیاقت ازیره داشت. بله. و اطیع الله و اطیع الرسول، فرمان الله همیست، اطاعت یک الله را بکنی، دستورات و احکام الله را بپذیری. و اطیع الرسول، به نقش قدم به تشریع و به نقش پیغمبر روان شوی، اطاعت کنی. امیر بر ما میگه فاین تولیتم، اگر اعراض کردی، فانما، هیچ کدام تاوان و نقصان به الله و رسول رسانده نمیتونه. چرا؟ فانما علی رسولنا، یقینا بالای پیغمبر ما، البلاغ المبین، رساندن است خو واضح گپا را پرت نمیکنه. پیغمبر دعوت داده واضح براتون رسانده دلیتون. حالی اگر تو رای حق میپیمایی برای خود میپیمایی، این منت و احسان سری پیغمبر نمیمونی که من در رای تو رفتم، من تابعداری تو را کردم، تو خوش شو، تو احسان پیغمبر را قبول کن که الحمدلله. زمانی که میگه اللهم صل علی محمد و علی آل محمد، چرا؟ کدام نتیجه را در ذهنت میاری؟ فرد در ذهنت بیار که پیغمبر به خاطر درود میگم که اینطور دین حق برام رسانده.
مبارزه کرده. سری آلش که درود میگم به خاطر که دوش پیغمبر شانه به شانه همین محنت ها را چی کرده؟ کشیده. این را باید در نظر بگیری. پیغمبر سر ما احسان کرده، ما احسان نداریم. الله لا اله صورت ختم میشه. اصل موضوع دعوت قرآن چیست؟ مراد از اطاعت الله و رسول چی است؟ در سر فرستش ای گپ قرار داره. الله لا اله نیست، لایق پرستش، بندگی، مشکل کشا و حاجت روا، بگوی حاکم تشریعی، فرمان روای مطلق، الا هو، بغیر از کی؟ غیر از الله دیگه کس نیست. و علی الله، بله ما خود اینطور گپا بند مانده مزار طرف که میبینی سر رو صداست های اوی است، دنیا را کفر گرفتن. نه، توی عقیده تا پخته کو توحیده. بعد از باز چیکو؟ و علی الله، خاص بالای الله فلیتوکل المؤمنون. اعتماد از سری کی بکو؟ الله بکو. اعتماد از سری دموکراسی نکو، سری یهود و نصارا نکو. خدا محتاج از یا و چاپلوسی از یا جور نکو. اعتماد سری الله بکو. عقیده تا پورا کو، تکمیل کو. اگر عقیده داشته نظام کی برابر میکنه؟ قحطی را کی دور میکنه؟ عزت کی میده؟ بس چرا خدا بی عزت کنیم؟ عقیده میره بر ما درس میگه. ما یقین دارم اگر ما یک عقیده را پیدا کنیم، به الله تسلیم کنیم، افغانستان مرکز کل چیزا میشه. کل چیزا. دولت های دیگه بیا اینطور چاپلوسی بکنه که می فلانی معدنی تدمه بده، اینطور چاپلوسی بکنه. حالی ما خدا گرفتیم در دامی مردم انداختیم، توحید موحید گم شده، اعتماد سر الله گم شده. رهبرای ما میگه اگر حدود مراعات کنیم باز این قدر میلیون نفوس گوش میموره. تو اینطور عقیده داری؟ این عقیده قرآن است. یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده تقاضای ایمان نیست. ان من ازواجکم، یقینا بعضی از زنان شما، مراد از زنا جفت و جوری شما که مرد و زن شامل میشه، به شوهر زنش، و اولادکم، اولادایش، عدو لکم، دشمن است برای شما. به صیغه مذکر به خاطر میگه که اکثر دعوت جهاد به مردا میشه، در میدان مبارزه مردا طلب میشه، از او خاطر ازواجکم میگه. چیز زنا و اولادایتان عدو لکم، دشمن میشه برای شما. یک صحابی هر دفعه که تلاش میکرد که در جهاد بره، اولادا در دامنش جیغ میزد، زن میگفت که نری. امروز کلش نمیطور است. قرآن میگه یا عدو لکم چیست؟ دشمن برای شماست. چرا؟ دشمن چی را میگه؟ که بزرگترین ضرر را خوش داره به تو برسه. اوی بزرگترین ضرر نیست که انسان از جهاد منع بکنه، از آن چیزی که سنام اسلام است، از آن چیزی، از او ثوابی که مجاهد مرابط در کل اعمال مسلمان ها شریک است. اگر نماز میخوان، اگر صدقه میکنه، اگر روزه میگیره، در کل شریک است. چرا شریک است؟ اگر او نمی بود، جهاد نمی بود، امن نمی آورد، این کارا را کرده میتونستی؟ نمیتونستی. از او طور اجر تو را محروم میکنه. همین چیست؟ زن و اولاد. قرآن میگه عدو لکم. البته بعضی الحمدلله اینطور زنا هم هست که شوهری خدا میگه ما با تو قطعا دوستی را اظهار نمیکنم تا که تو در راه الله روان نشوی. اینطور هم هست. اولادم بعضی اولادم اینطور پیدا میشه. فاحذروهم، خدا نگاه کنه که در اینطور دشمنی واقع نکنه، تا نه محتاط باشه، ببینه. و این تعفو و تصفحو، بله چی قرآن آداب بر ما نشان میده. بعضی اوقات وقتی که یک گپ زن برات میگه یا اولاد، بسیار احساساتی میشی، غصه و غضبت بالا میشه. نه، اینجا غصه و غضب نکن. و این تعفو، اگر شما عفو بکنی، درگذر کنی، چیزی گپی خرابه که برات گفته اگرچه او مناسب برای تو نبود، خو از دان از او برآمده، خالی یک دفعی نکنی که قطع کنی کلی گپا را سر ببری. نه، این زندگیست. در خانه ای گپا تا بالا میشه. بعضی وقت از نادانی میگه ای گپا را، تو را بفهمان، در گذر کو، بگو اینی فایده ماست، اینی نقصانی ماست. مادرها بیچاره چقدر دلسوز است، نه؟ دلش نمیشه که تو بری در جهاد، میگه باز کشته میشی. نمیگه مادر که کاش که بچم کشته شود که اونجا برای من خوش شفاعت بکنه. اینطور نمیگه، نمیفهمه. مادر اینالی تو بفهمان که اینطور گپ است مادر، اینطور گپ است. او را خوب درس بده. در مسئله خانوادگی زود آدم احساسات نکنه، گپا را قطع نکنه، خصوصا شوهرها. یا که یک کمی قارش بیا، یکی دوی سه بر
پشت سر سوره طلاق نامده رو ایسته. اینطوری نکنی. این نظام خانواده است. تو بالا گپا میشه، جنجال پیدا میشه، همه چیز به مطابق نظر انسان جور نمیشه. تو خودت متدین هستی میگه زن من بالکل تهجد میخوانم اونقدر تهجد بخونه، من اینطور است. نه کلگی یک رقم نمیشه. پس تیو بلدی داشته میباشه، حالی دیگه از عفو کار بگیر. اگر قطعی کسی زندگی میکنی در گذر، این صفتت باشه. دوم، و این تعفو اگر شما در گذر کنی و تصفحو روی هم از پیش بگردانی. بعضی مردم خو دست نمی پرته که بزنشه، خو لیکن شروع میکنه در زبان این طور است این طور است. قرآن میگه نه، در زبان هم بدگویی برش نکن، روی بگردان. و تغفیرو، بعضی مردم ها روی هم میگردانه، لطم نمیکنه شه، خو لیکن در هر جا یاد میکنه که این طور است، زنم این طور است، اولادم این طور است. قرآن میگه و تغفیرو، بخشش برش طلب کنی، هر جا یاد کده رایستی یاد نکن. یاد کردن هر جای یادتان باشه. هر کسی که یاد کردن میکنه بسیار نادان است. اگر او خوشوی است، اگر او مرد است، شوهر است، اگر او زن است که بدی کسی را یاد میکنه بسیار نادان است. چرا؟ این بدی یاد کردن تو برای تو چی مفاد داره؟ یک کمک کوفته که دلت چی میشه؟ کم میشه. خود دیگه هیچ فایده نداره. خامو گپ پس به این میرسه. اگر شوهر شکایت کرده بودی بریزی میرسه، یکی بردو علی سر ظالم میشه. اگر شوهر از زن شکایت کرده بود، حالی یکی بردو احترامت نمیکنه، اتور در آتش کش کنه تا که پرسان نکن، عزت و احترامت برباد کنه. اگر خوشوی شکایت میکنه، سنو بعد ازی یگا بیگر مده وضو میداد، بعد ازی نمیدم. فهمیده؟ نه. چرا؟ شکایت در دیگر جای در بیرونی خانه است، اهل خانه است، مربوطی عزیز. نصیحت کو، خیرخواهی کو، بفهمان شه. هر کار از روی هر بدبختی از روی چی پیدا میشه؟ جهالت. علم بدیشه، بیان بکن. شما به شما میگم، هیچ مادر نگوی که من ربان در جهاد. فقط یک هفته چیز حکایات صحابه را، بحث جهاد برش همونجا حکایت کرده برو، که دیگر از مادر برات نگه که بچیم وقتی جهاد است. تو نشنیدی؟ هر چیز برای خود چی داره؟ حکمت داره. تو نمیشه بره مادر هستی ما میرم جهاد. نه، اون جمع او طور در جهاد برو که هم پشت دعا کنه که بچه مرا الله روی سرخ کنه، کامیاب کنه. اون طور برو. نظام خانواده بسیار مهم است. قرآن چقدر تاکید سیکو در این طور موضوع یک طرف میگه زنها و اولادتان چیست؟ دشمن است، از پیش خیلی احتیاط کنه. خب باز چی میگه؟ چون که این امر واقع شده نیست، الله برای ما آداب نشان میده که به این سیستم شما بینتان چی جربه. از همون خاطر است یک بچه یک دفعه امر کردی بخی نماز بخوان، نخوان، حالی تو نشه که برو دیگه در خانه نمیمانم تا. نه، تعلیم بده، کست سرش بشنوان، از یک کسی دیگر آموخته کو، دوستی تا که نصیحت بکنه. بسیار شیوه ها وجود داره برای اصلاح. از همه شیوه ها باید تو کار بگیری. قطع اقارب، قطع تعلقه را یک دفعی نکنی، قطعا. فقط در صدد اصلاحش باشه که کدام طریق من میتونم کامیاب میشم که را اصلاح کنم. فإن الله غفور رحیم. چرا این کار را بکن؟ تو کاری را میکنی که الله دوست داره. چرا؟ الله خود غفور است. فإن الله، یقینا الله تبارک و تعالی غفور مهربان ذات است، در گذر میکنه، رحیم رحم کننده است. بر علاوه در گذری باز نعمتها داده رو ایسته. انما اموالکم و اولادکم، بله مالای شما و اولادای شما فتنتون، ذریعه امتحانی الله تبارک و تعالی است. دین میام الله شما رو امتحان میکنه. در مورد مال هم امتحان میشه که حق الله را ادا میکنی نه، از کجا میکنی، حلال پیدا میکنی یا حرام، مصرف میکنی یا نمیکنی. و اولادکم، اولادایتان هم فتنه است، تربیه خوب برش میدی، اولاد ذریعه دعاهای نیک به خود میسازی یا تربیه خراب. هر روز تانه داده مجبور میسازی که برای کیسه بری کنه، بری تو پیسه بیاره. و تو نکو. والله عنده اجر عظیم. الله تبارک و تعالی بنزدش اجر عظیم است. بله بعضی اوقات امر میایه مقابل میشه، یک طرف مسئله اولاد است، زن است، مال است، یک طرف دستوری الله تبارک و تعالی است. کدام میشه ترجیح میدی؟ ندی که اونجا تو خراب میشی. چرا؟ آن چیزی که بنزد الله است، بنزد الله اجر عظیم است، فرمان الله را بپذیر، عملی کو، باز میبینی که الله چطور پاداش میده. فاتقوا الله ما استطعتم. محبت اولاد، محبت مال خو خیلی در دل آدم از اول می باشه، یک امر طبیعی غیر اختیاری است. چطور کنیم؟ بعد امر ازی که ما دعوای ایمان میکنیم ولی مالم خوش داریم یا نه؟
اولادم خوش داریم یا نداریم؟ خب قرآن برای ما میگه الله ما را مکلف به اندازه توان کرده. فاتقوا الله، بترسی از الله تبارک و تعالی، ما استطعتم، به مو اندازه که شما توان داری، به اندازه توانیتان اینطور نشوه مقابله که آمد در بین محبت مال و اولاد و الله. حال دیگر به اندازه توانید محبت کی را ترجیح بده؟ الله را ترجیح بده در امور اختیاری. اونجا میگه فاتقوا الله ما استطعتم، اونجا ما را امر کرده بود فاتقوا الله واتقوا الله حق تقاته، از الله بترسه به محق ترسیدن. در حقیقت در بین اردو آیت منافات نیست. این تشریعمو حق ترسیدن اونموسته که هر قدر توان داری تو باید تقوا را اختیار کنی. او تقوا را براتان تشریح کردیم نه؟ نیروی درونیتان که شما را نمیگذاره که دست به جنایت بزنی یا نعوذ بالله کدام مامور بهی الله را ترک بکنی. فاتقوا الله، بترسی از الله تبارک و تعالی ما استطعتم، به مو اندازه که شما توان داره. یک آدم فاتقوا الله، یک آدم هیچ چیز نمیتونه، وضوم نمیتونه، قرا خو کده. یک دو روز ما موتور بودیم، چی رقم علی نماز بخوانیم؟ دونمون جمع به اشاره نماز بخوان، تیمم بزن به اشاره نماز بخوان. یعنی می ترس از الله به اندازه چی؟ بگه توان. نگو مردم ما چی میگن؟ نه کالای بی نماز است گم کو، قرا میشینه نماز نمیخونه و همینطور میشینه چند روزی را تیر میکنه که کالای بی نماز است. نه اینطور نکن. واسمعوا، بشنوی. فاتقوا الله ما استطعتم، بترسی از الله تبارک و تعالی به اندازه توان. واسمعوا، احکام الله را بشنوی، گوش برش بگیری. و اطیعوا، فرمان برداریش بکنی، اطاعت بکنی. و انفقوا، خرج کنی در راه الله تبارک و تعالی. خیرا لانفسکم، الله ضرورت و نیاز به شما نداره بلکه بهتر برای نفسای خودتان است. چیزی خودتان است به خود مصرف کنی. و من یوق شح نفسی، کسی که نگاه داشته شوه از حرص بخل نفسش، فاولئک ایتور مردما هم المفلحون، اینم یار استگار هستند، کامیاب هستند. آلی حرص و بخل در چی چیز؟ در مالی خودی قدر حرص و بخل نداشته باش که حق الله موقعش پیدا میشه و تو محکم گرفتی. خدا خواب موقع است که تو از قوت جسمی داری استفاده کرده میتونی تو محکم گرفتی. خواب موقع علم است تو محکم گرفتی. این گپا را نکنی. کسی که نمیطور است که بله حرص نمیکنه بخل نمیکنه در موقع ضرورت واقعا کامیاب است. ان تقرض الله قرضا حسنا، چقدر ترغیب میده. اگر شما میده قرض به الله تبارک و تعالی، قرض حسنه به الله، قرض حسنه الله چی نیاز داره؟ بله قرض حسنه در راه الله پول و مالیت مصرف کردن، این مثل که به الله تبارک و تعالی قرض داده ای پس طلبان هستی، بالکل الله برات میده. چرا نمیکنیم ما؟ خود قرض بدیم به الله، در راه الله مصرف کنیم، خود نمایه ها نباشه، ختما نباشه، او گپا نباشه، بدعتا نباشه، در راه الله در مرکز دین مصرف کنیم. خب یضاعف لکم، یضاعف زیاد میکنه برای شما، لکم شما که مصرف میکنه، و یغفر لکم بخشش میکنه شما را، گناهتان الله معاف میکنه. والله شکور، الله قدردانی اعمال شماست، مصرف شماست. یک مانا والله شکور، الله قبول کننده عملتان است. حلیم، بردبار، زود انتقام نمیگیره. کسی که دستور الله را نادیده میگیره الله او را زود عذاب نمیده، موقع میده که سبب باز برش بگوی الله که اینی تور میدان برات نبود، اینی موقع مصرف مال برات میسر شد یا نه، کی بگوی بله مال قطید بود، نه بله مطالبه شد، نه بله چرا ندادی؟ مال از تو بودی از الله، کی برات داده بود؟ عالم الغیب و الشهادت، الله عالم غیب است. یعنی صدقه را خیرات اگر پنهان میکنی که هیچ کس خبر هم نمیشه، خود در جای مناسبش. و شهادت عالم حاضر هم است، در جایی که تو میفهمی که دیگران ترغیب و تشویق شوه، منظورت خود نمایی نباشه، در اونجا به این نیت اگر تو صدقه میکنی که دیگران ترغیب شوه، ما باعث یزی بگردم که دیگران تشویق شوه، اونجا باز در شهادت در حاضر باید بدی، او را الله میدانه. العزیزوی طور فکر نکنی که الله کدام ثواب برما میده او را داده میرا کسی دیگه میگیره، نه، کدام ثواب که الله اراده کرده عزیز است نافذ میکنه میرسونه برات. الحکیم و حکمت والاست، اگر کدام چیزا به این صدقه تو طلب داری آلی حاصل نشده، نگو که الله دعای مرا قبول نکرد، بنابر حکمت الله او را داینده گذاشته. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. قرآن
پکې توحید هم دغه تلاوي دي شتا پکې توحید هم دغه تلاوي دي هم پکې جهاد ستر نورانو ماده ستر نورانو ماده کله چې راغله په دنیا کې لرحمان نومه د قرآن نومه د قرآن نومه د قرآن نومه د قرآن ستر نورانو ماده ستر نورانو ماده کله چې راغله په دنیا کې لرحمان نومه د قرآن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحیم. سوره منافقون شروع میشه. این سوره را به نام منافقون یاد کرده چرا که بحث منافق است. 104م سوره است در نزول خود که قبل از سوره مجادله و بعد از سوره حج نازل شده. این سوره هم مدنی است. از همین خاطر حالات منافقین صفات منافقین در اینجا ذکر میشه. خدایی درسای خیلی مهم است. عظمت و بزرگی پیغمبرم برای ما واضح میشه و کسایی که در صدد اذیت پیغمبر است حالات از وا کدام است. ارتباطی صورت قتی ما قبل در ما قبل الله مزامت یهود بیان کرد که دشمن پیغمبر بود، از روی عناد دعوت حق پیغمبر نمیپذیرفت، صفاتی از پیغمبر که در کتابایشان آمده بود را پنهان میکرد. در اینجا الله تبارک و تعالی مزامت منافقین بیان میکنه، مثل که یهود خسارمند شده این هم قسم منافقین هم خسارمند شده. موضوع مرکزی سورت هم مکمل فقط در حالات منافقین میچرخه. قبل از اینکه سورت ترجمه کنیم داستان اینمی آیاتا که در او مسائل بیان میشه این را همینطور مختصرا بیان میکنیم. عبدالله ابن ابی ابن سلول یکی از جمله رئیس منافقین در مدینه منوره است. در طول عمر دشمنی پیغمبر علیه السلام کرده، هیچ ساعت نمی نشست. علتش می بود که پیش از رفتن پیغمبر علیه السلام مردم جمع شده بودند که مراسم تاج پوشی از این را بکنه من حیث رئیس بزرگ خود. زمانی که پیغمبر رسید بس دیگه عبدالله ابن ابی باز دیگه کی بود؟ کسی هم باز عبدالله ابن ابی تاول نگرفت که نگرفت سخت دشمنی با پیغمبر علیه السلام پیدا کرد. هر لحظه را تلاش داشت که نیش خدا بزنه. از همین خاطر واقعی افکام اول بنیادگذارش کی بود؟ امی عبدالله ابن ابی ابن سلول بود. در جنگ مریسی هم برش میگه، بنی المصطلق هم برش میگه. بنی المصطلق قوم جویره رضی الله عنها مادر مومناست که پیش واقعیش گفتیم در مسئله زکات. اینجا امی جنگم امی پدری جویره رضی الله عنها میکرد. پیغمبر علیه السلام مجاهدین مقرر کرد رفتن. البته اختلاف اهل سیر است که در سال 5 شده یا 6 هجری. یک بعضی 5 میگیره بعضی 6 هجری میگیره. پیغمبر علیه السلام میره جنگ در میگیره در بین اردو طایفه، تیرا تبادله میشه، خیلی زیاد نفرای از وا کشته میشه و بعد از او فرار میکنن. پیغمبر علیه السلام وقتی که پس میگرده در بین یک مهاجری و انصاری، یکیش چیسته و برای ابن سنان رضی الله عنه است، دیگهش جهجا رضی الله عنه، یا در بین خود چی میکنه؟ منازعه میکنه. جهجا رضی الله عنه مهاجر است و برای ابن سنان رضی الله عنه انصاری است. نزاع که در بینشان پیدا میشه، هر کدامشان به قوم خود آواز میده که الله مهاجری، او میگه الله انصاری. قریب است که در اینجا یک جنگ خیلی قوی درگیر شود. دمی فرصت پیغمبر علیه السلام میرسه او میگه که ما هذه دعاوی، این دعاوی چیست؟ این دعوا چیست؟ دعواهای جاهلیت. این خب بدبو کننده است، یعنی بدبو از چیزایی است که اسلام ایرا محو کرده. یکی از جمله درسای مهم اینمیست که ما گاهی هم غیرت یا حمیت یا پشتیبانی یا طرفداری از نگاه زبان، قوم، بگوی منطقه
سمت، مذهب، ای گپا نکنیم قطعا. چرا در اسلام محوری وحدت یک پارچگی فقط دین است. دین امر اختیاری است، هر کس در داخل شده میتونه. این امور ذریعه وحدت شده نمیتونه. یک آدم سیاه سفید شده نمیتونه. یک آدم بگه پشتون است دری شده نمیتونه. یک آدم ترکمن است هزار شده نمیتونه. این چیزای غیر اختیاری است. از همون خاطر محور وحدت انسان ها این نقطه ها نمی باشه. اون نقطه می باشه که اختیاری باشه، هر کس او شامل شده میتونه. اسلام یکی از جمله اموری غلطه که از بین برده اینمی مسئله فرقواریت به اساس اینمی قوم و لسان و منطقه و گپاست. این از بین برده. پیغمبر علیه السلام دعوت داد اردو طایفه را که چرا اسلام این تقاضا را داره، شما باز قریب است که نعوذ بالله باز بمونمو چیزی بدبو باز بگرده. با دعوت پیغمبر علیه السلام آتش نفاق خاموش شد، نزاع خاموش شد و گپ خلاص شد. خب قریب بود که حالت بسیار چی شود، خصوصا در میدان جهاد، خصوصا در موقعی که کلگی یک جای رفته در مقابل کفار. لیکن عبدالله ابن ابی ابن سلول قطعی یک بولک از منافقین دیگه در یک مجلس نشسته بودن. یک دفعه تحریک میکرد، منظوری از خویی بود که مردم تحریک کنه. گفت سعی کنه در نانتان کلان کنی، آخرم سری شما خیز میزنه. شماسته که یارا جای دادی و عزت کردی و احترام کردی، آلی باز این سرطان خیسته رایسته. این نقطه ها فعلا خیلی زیاد تو بالا میشه از طریق می دشمن اسلام در بسا موضوعات، حتی در سطح دولت، حتی در سطح وزارت ها، ریاست ها، ادنا کوچکترین مدیریت هم این گپا تو بالا میشه. اینی باعث اینمی گپا میشه که نفاق قوی افتاده، اعتماد از بین رفته. ما را اسلام جمع نکرده، قرآن جمع نکرده، حدیث جمع نکرده. ما بری خود میخوایم جمعیت های دیگر، هر کس تلاش داره. 80 چند تنظیم حالی در 100 چند رسیده، تنظیم رسمی شده. تنظیم چی مقصدش است؟ چی برنامه داره؟ چرا تنظیم جور میکنه؟ اسلام یک اسلام است. ما را مردم دعوت میده دی گوره. نه، الله ما را مسلمین گفته، ابراهیم خلیل الله ما را مسما با مسلمین کرده و منهج ما چیست؟ اسلام. خود ما مسلمین ضرورت به این نداریم گروپی جدید جور کنیم. اینی گروپ گاهی که ما سلفی میگیم این معنا رو نداره که تنظیم است. ما به عقیده سلف روان هستیم، دیگه کدام مقصد نیست، یادتان باشه. خب اینجا بود که ای عبدالله ابن ابی یک سلسله تحریکات اینجا شروع کرد و در بین از مسلمانایی که واقعی کسی نبود غیر از زید ابن ارقم رضی الله عنه. این صحابی خردسن است، در بینشان خرد است، از همین انصار است. عبدالله ابن ابی ابن سلول میگه که من شما را میگم که پس رفتی این دفعه باز شما نان ندی، کمک نکنی که یا بدر اعلام کنم منطقه و مقامتان آزاد بگرده، یا آمده سرطان سرداری دیگه هم میکنه. میگه پکی گفت که ما عزتمندا دیگه این طور ذلیلا را چی نمیدیم. منظورش پیغمبر و صحابه مهاجرین بود. زید ابن ارقم رضی الله عنه گفت تو گپ میزنی، تو خود عزتمند او را ذلیل میگی؟ والله تو ذلیل هستی و عزتمند است. یک دمی دیگه سرش جمع شد و ملامت کرد که در مقابل کلانت میخیزی. گفت من این گپ به پیغمبر که نرسانم نمیمانم. اینطور ایمان بود. اگر از انصار خودش است، از قوم خودش است عبدالله ابن ابی ابن سلول، ولی ایمان تقاضا میکنه که همینجا همین رقم غیرت بکنه، بعد بخیزه دفاع بکنه، از حق دفاع بکنه. این واقعات سیرت بسیار درسامی داشته باشه. ای آمد به پیغمبر علیه الصلوة و السلام گفت یا رسول الله عبدالله ابن ابی اینمی گپا گفت. باز گفت شاید تو اشتباه کرده باشی. گفت بالله قسم رسول الله که امی گپا گفته. قدرت الله امی سخن در بین صحابه یک دم منتشر شده. میطور صحابه که می دو نفرم یک جای میشد که هر جای دیگه گپ نبود غیر از امی گپ. یک گپ که خیلی منتشر شد، کلانای صحابه و امو منافقین زید ابن ارقم رضی الله عنه را اینطور کرد که در پوست پیاز جای کرد که مناسب نبود، نگفته توی را بیاب کردی، ضرور نبود. حتی مسلمانای خودی ما ایره عمر رضی الله عنه چیسته پیش پیغمبر علیه السلام آمد گفت یا رسول الله اجازه کو کی در نقطه آخری برسانیم شه. پیغمبر علیه السلام گفت نه، اما مامور به این گپ نشده.
زمانی که بچهش خبر شد از عبدالله ابن ابی ابن سلول، عبدالله نام داشت او پیش پیغمبر علیه السلام آمد، گفت یا رسول الله ما خبر شدیم که تو کدام اراده داری در مورد پدرم، اگر اراده داشته باشی ما خود مرا امر کو که ما از بین میبرم شه. چرا؟ اگر کسی دیگه از بین ببره، چون که تو خوب میدانی یا رسول الله که پدر خودم خیلی زیاد دوست دارم، بنابر عصبیت پدری و بچگی نشوه که کدام مسلمان از پیش ما اذیت و آزار بیابه، باز ما مستحق جهنم شوم، مستحق عذاب الله شوم. اگر این اراده است دیگه من خود آماده هستم. اینی را ایمان میگه. بچه میخیزه از پیغمبر اجازه طلب میکنه که یا رسول الله اگر تو اراده قتل زور داری مرا امر کو، ما از بین میبرم شه. و این گپای ظاهری نبود، ظاهر فریبی نبود. یعنی پشتی سر امی آدم در مدینه که داخل میشه دم ایرای پدر خدا میگیره و مرکبش محکم میگیره، اینه تو دستر شطورش که سوار است پای خدا میمانه که بالا شده نمیتونه. خلاص تا وقتی که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم برش اجازه دخول نکنه او خود اعتراف نکنه، امیتور صراحتا بگویه که من ذلیل هستم، ماندنیش نیست. امو تورم کرد. زمانی که در مدینه نزدیک شد در جای چی کرده بودن؟ نزول کرده که پس میخستن شطوری پدری خدا محکم کرد. هر صحابی میگفت چرا قطعی پدری جفا میکنی؟ گفت تا که پیغمبر اجازه نکنه و خود نگویه که من ذلیل هستم، ماندنیش نیست. آخر عذر کرد که او بچه مرا حتی از زنا و از بچه ها کده هم خیلی زیاد مرا ذلیل کردی، اما ذلیل هستم نعوذ بالله. همینطور اقرار کرد. پیغمبر علیه السلام آمد خیرت است، گفت یا رسول الله من قسم خوردم که ماندنی نیستم تا که اینطور نکنه، تو اجازه ندی. پیغمبر علیه السلام گفت اجازه بدی. پیغمبر چرا اجازه داد؟ چرا قتل نکرد؟ این خود در بیرون نفری خیلی مشهور بود، شهرت داشت که ایمان آورده. اگر چی منافق بود، این منافقت خود تنها به پیغمبر معلوم میشد یا به صحابه معلوم میشد، به مردم بیرون معلوم نمیشد. از همون خاطر پیغمبر گفت اگر این را قتل کنم یک بهانه چی میشه؟ دستاویز برای دشمنا جور میشه که این رفیقای خود هم یا نمیمانه. خصوصا باز کسی که چی باشه؟ یک کمی شهرت و سردار باشه، کلان باشه، باز مردم دیگه این حدسه میکرد کسی که پیغمبر سرداری میخواه اون دیگه سردارا رو چی میکنه؟ از بین میبره. از این خاطر پیغمبر علیه السلام برش تعرض نکرد. این کلماتی بود که اونجا گفته شده بود در بین خود او نشأت کرد. الله تبارک و تعالی آیاتا را روان کرد. در این آیاتا اینی واقعاتا بر ما و شما برملا میشه. خب باقی من که بعد از او پدر جویریه رضی الله عنها ایمان آورده، مسلمان شده. جویریه رضی الله عنها چیسته وقتی که در غنیمت آمدن، در غنیمتی که قیس ابن شماس در غنیمت از او رسید، باز او گرفت مکاتب کرد شخو خیلی مال زیاد سرش ماند که اگر اینی قدر مال آوردی تو آزاد است. جویریه رضی الله عنها آمد پیش پیغمبر علیه السلام، گفت یا رسول الله ما خو ایمان آوردیم که الله یکی است و تو رسول الله هستی. خو مرا در حصه کسی که رسیده مرا اینطور مکاتب کرد، این قدر مال سر ما ماند، تو ختم کمک کو. پیغمبر علیه السلام باز اینجا گفت کمک خو چی میکنیم؟ ما میخوایم چیستا قطعی تو ازدواج بکنم. بازو خود دیگه این قدر خوشوقت شد. جویریه رضی الله عنها در جمله ام المؤمنین شمار شد. این قدر برکتی زن بود که 100 دانه کنیز دیگه که از متعلقین خودگی جویریه بود که صحابه خبر شدن که جویریه مادر مؤمنان شد، امی کلگی اقارب جویریه را فرس آزاد کرد که ما نمیخوایم که اقارب و نزدیکای مادر مؤمنان قطع ما کنیز باشه. این برکت جویریه رضی الله عنها داشت. اونو حالت است در این صورت بر ما درس است. بسم الله الرحمن الرحیم شروع میکنم به نام الله که بی اندازه مهربان نهایت رحم کننده است. اذا جاءك المنافقون وقتی که میان منافقا پیش توی پیغمبر علیه السلام قالوا میگویا نشهد ما شاهدی میدیم انک لرسول الله که یقینا تو پیغمبر الله هستی، والله یعلم الله خوب میدانه انک لرسول که یقینا تو رسول الله هستی، والله یشهد الله شاهدی میده ان المنافقین لکاذبون که یقینا منافقون دروغ میگه. منافقین خود قول خود دروغ نمیگه و خود گفتن که انک لرسول الله و این قول راست است. چرا الله تبارک و تعالی برش میگه که دروغ است؟ نه منظوری است یا خو میگه نشهدو شاهدی میدم انک لرسول الله
او شهادت او را میگه که زبان موافق قلب باشه، آن چیزی که در دل است امو در زبان باشه. او این بدبختا در زبان میگه در دل نیست. پس مولا چی شد؟ ان المنافقین یقینا المنافقین لکاذبون، دروغگوی هستند در شهادتشان. در شهادت دروغگوی است. چرا شهادت خاص قلب می باشه یا نمیده؟ یک توجیه. دوم، ان المنافقین، ای منافقین لکاذبون، دروغگوی است در قول خود. قول خود شهادت میگه، قولشان شهادت نیست. چرا شهادت که می بود از صدق دل هم باید امی عقیده را می داشت. این قولشان یا قول خود شهادت می نامه، شهادت نامیدن درست نیست. دو، سوم، قول میگه نشهد، شاهدی میدیم انک لرسول الله. انک تو چی؟ ان المنافقین یقینا المنافقین لکاذبون، دروغ است در گمان خودشان. فی زعمهم، در گمان خودشان دروغگوی است. چرا واقعا می قول به دروغ میگفت یا براست؟ بگه بر دروغ میگفتن. پس اینجا الله تبارک و تعالی رسالت پیغمبر ثابت میکنه. از همون خاطر پیش گفت که والله یعلم انک لرسوله، الله خو میدانه که تو رسول الله هستی، لیکن یا منافقین از دروغ میگه. اتخذوا ایمانهم جنتا، یا جور کردن قسمای خدا جنتا سپر، برای از اینکه کسی سرش تعرض نکنه، مال ملک آبرویشان اولادشان به امن باشه، از غنیمتای مسلمان استفاده بکنه، از امن و امان اسلام استفاده بکنه، از مسکن و از خانه و از دار و درخت خود استفاده بکنه. همیشه قسم یاد میکردن. منافقین همیشه همینطور است. فصدوا عن سبیل الله، دو معنا داره. خدا منع کردن، امی ظاهر منفعتا را که دیدن، گفتن چی نیاز داریم که به قلبم ایمان بیاریم؟ هدف در دست آمده، چی کنیم؟ از او خاطر خدا منع کردن از راه الله تبارک و تعالی که ایمان در قلب است. یک ترجمه. فصدوا منع کردن عن سبیل الله، دیگه مردم از راه الله تبارک و تعالی منع کردن. دیگه مردم چطور از راه الله منع کردن؟ توسط قسمای خود. نعوذ بالله. چرا یا قسم میخوردن؟ وقتی قسم میخوردن اینجا که ما چی داریم؟ مردمایی که دعوت داده میشد به ایمان، یا برش قسم ها میخورد که به الله قسمی فرقه اینطور است، این فرقه اینطور است. مسلم روزم منافقین داریم یا نه؟ دادم روی تو هیچ چیز نمیگه که اون طرف برای تو قسم میخوره که این مرکز اینطور است. قسم هم میخوره. چرا؟ پیش از جا قسم ایج نوع اهمیت نداره. انهم ساء، یقینا یا خیلی بد هستند، ما آن چیزی که کانو یا هستند یعملون، انجام عمل میکنن. یه عملی کار بسیار بد کار است که برای متاع دنیا بزدل هستی، چاپلوسی میکنی، حتی تو همت نداری که عقیده تا ظاهر کنی. از این که در طایفی غلط دیگه نیست. این کار بسیار کار هم از نگاه عرف هم از نگاه عقل، از هر نگاه کار چی است؟ بزدلانه است، بی‌همتی است. ذالک بانهم آمنوا، ای بخاطری است، یعنی امی مجمع کارایی که پیش تیر شد که یا برای تو دروغ میگه، شهادتشان دروغ است، قسما را برای تو میخوره، بخاطری که چی بکنن؟ خود حمایه کنن. بانهم آمنوا ثم کفروا، بسبب ازیسته که آمنو ایمان آوردن، یک دفعه نیست، بار بار ایمان آوردن. ثم کفروا، بعد از او بار بار سرش عمل نکردن، یعنی عملای کفر انجام دادن. فطبع علی قلوبهم، این سلسله همینطور ادامه پیدا کرد. یا بنیت و اراده حق طلبی، ایمان، اظهار ایمان نکردن، بلکه اونجا اظهار ایمان کردن، این طرف عمل خلافی از انجام دادن. خود امو صلاحیت یا قابلیت یا اسباب هدایت که بود ضایع کرد. که ضایع کرد. فطبع علی قلوبهم، پس مهر نهاده شد بالای دلهایشان. فهم لا یفقهون، پس این مردم لا یفقهون، نمیدانه. یعنی او علمی که فرق در بین حق و باطل بکنه، آن چیزی که قابل ارزش است او را بدانه، این مردم نمیدانه. چقدر مردم های بیعقل است. چرا؟ به محض اظهار ایمان خود که کدام منفعت حاصل شده، اون امور برای خود اصل هدف میدانه. حالان که اگر یا میدانستن که به محض اظهار ایمانی قدر عزت داریم، اگر ایمان قلبی پیدا کنیم چقدر ارزش پیدا میکنیم. مثل صحابه دیگه واری. و اذا رایتهم، وقتی که تو یارا میبینی، آلی دیگه بعض سیما و علاماتشانه قرآن بر ما برملا میکنه. وقتی که تو یارا میبینی، تعجبک اجسامهم، ریشه بیبی که خواب شانپو زده، که میبینی خدا خواب چیری اسلامی جور کرده. تعجبک اجسامهم یک معنی است. خوشید میه اجسامهم، هم جسمای از یا
جسمای از یا خوشی تو میاد، جسمایشان خیلی تو را در تعجب و خوشی میندازه. یک معنی است. دوم و اذا رأیتهم تعجبک، چون که هیچ غمی درد و آخرت و اسلامی گپا را نداره. این لکلنده شده این لکلنده. هیچ یک تعداد مردم ما همینطور است، نه هیچ غم نداره که افغانستان چطور است، ممالک اسلامی دیگه چطور است. وا خوش بیسته چی میگه؟ هر روز دعا میکنه که امریکا را الله نکشه، امریکا را از این وطن میگه نکشه. چرا؟ برای از او حاصل است. و یقول، وقتی که گپ میزنه الله اکبر، چقدر زبانی چرب داره. تسمع لقولهم، تو گوش میگیری به گفتارشان. اتر عجیب عجیب گپا میزنه. شما باور بر الله بکنی، یکیش ختمه گپ میزد الله اکبر، اتر فکر میکردی که اولین دلسوز اسلامی نمی آدم است، اما میشناختم شه که کدام آدم است او چی میکنه. برنامهش برای ما معلوم بود. همینطور میباشن که انهم خشب مسنده. خویا در حقیقت افراد نیست که تو سرش اعتماد کنی. تو گویی که یا خشب مسنده دو معنا داره. یک معنیش است تو میگی خشبون یا چوبای هستن، مسندتون یکی به دیوار تکیه کرده، دبل بری تو معلوم میشه. چوب کی در بالا باشه بسیار دبل معلوم میشه. از همین خاطر چوب فروشا چوب نمیندازن، استاده میگن. خب فهمیده؟ یارم دبل برات معلوم میشه، تو میگی که اگه هستم همیسته، اگه نیستم همی. خالا چی میگن؟ فقط چوبای چی هست؟ دبل برات نمایان میشه، هیچ چیز نیسته. در غیرت و در همت از یا هیچ چیز نیسته. یک ترجمه. دوم ترجمه، این ترجمه که انهم خشب مسنده، تو گویی یا تکیه چی چوبای است که تکیه کرده به دیوار است، راست برات معلوم میشه. ای گپای از یا حرکت از یا بری تو راست معلوم میشه که واقعیت است. حالان که وقتی زیر پرتی بعد از کجی چوب معلوم میشه. زیر پرتافتن از یا کدام است؟ در میدان که برش بگویی که بیا آلینی عمل انجام داده میشه، جهاد است، اینطوری گپاست. باز میبینی که کجو بگویی کور است. همینطور مردم ها خود یاد داره مو شما یا نداره؟ الله اکبر. در موقعش لاف میزنه که وای میدان میبود که میدان میبود که همینطور والله شوروی رفت از پیش ما بیچاره همونطور ماندیم. خب وقتی که باز برش میگه که این شوروی آلی شوروی را قطعش کار کن، باز میگن نه این طور است اون طور است، باز پیدا میکنه. اینه بریم دیون دو فلان نه برای خود بهانه جور میکنه. قاعدهش است یحسبون کل صیحة علیهم، آنقدر ترسوز آنقدر چی نعوذ بالله بهیمت است. یحسبون گمان میکنه میشمارن کل صیحة تمام آوازها علیهم بالای خود. اینه دو معنا داره. تمام آوازها که اعلان میکنه بالای خود میشماره. چرا؟ گوش میگیره که اعلان جهاد نشوه که ولی باز ما در امتحان قرار نگیریم. یک. دوم یحسبون میشمارن کل صیحة، هر آوازه که تو میکنی علیهم بالای خود به توانی خود. به ما گفتی این تو کدی، تو این تو رو گفتی. امروز همون تو رست یا نه؟ تو هیچ مقصدی دو نمی باشه. او بند کده رو ایسته دیوالی چی برش میگن؟ نمکش. بس گپ تو دیگه زده، او بری خود کش کده رو ایسته. او برادر من خود تو را نگر نامی تا گرفته؟ نه. خیلی چرا بری خود کش کده رو ایستی؟ نکو. هم العدو فاحذرهم، قرآن میگه ام یا دشمناست فاحذرهم، از پیشش نگاه کنی خدا. فاحذرهم، خدا نگاه کنی از پیش از یا سخت دشمن اینم یاسته که در لباس صلح، در لباس امنیت و آرامی برات میآید، او که دلسوزی اسلام بیان میکنه، در ایدام مبارکی برات روان میکنه. خو خبر نداری که یا خشب مسند است یا اونمو مردم است. قرآن برات واضح میکنه یا نه؟ میکنه واضح. قاتلهم الله، الله یاره هلاک کنه. این جمله خبری است. قاتلهم الله، هلاک کرده الله یاره. یا است که جمله انشایی است، بددعا است، الله یاره هلاک و برباد بسازه. یگامین هم گفته نمیتونی شما دوری خورا. انا یفکون، کدام طرف چی گونه میگردن از حق با این قدر وضاحتایش برشان نمایان شده. فتوحات اسلام هر روز میبینه به چشم سر، تعلیمات اسلام میبینه، حرکت، عمل، اخلاق، عقیده صحابه را، پیغمبر را خوب میبینه. در این قدر حقایق کدام طرف بازم نعوذ بالله از اسلام میگردن؟ باز کدام طرف روان است؟ و اذا قیل لهم تعالوا یستغفر لكم، به عبدالله ابن ابی یک چند نفر آمد برش گفت که
بله جرم خود جنایت خیلی بزرگ کردی واقعا. در شان پیغمبری طور گپ زدن بسیار جرم است. خب بله عالی هم نوبت است، بیا پیش پیغمبر علیه السلام یک عذر خواهی کو، پیغمبر برات انشالله دعا میکنه، امی گپا از بین میره. لیکن این بدبخت امورم نمیکنه، سرارا شور میده که مرا اوجه میبره. چی گفت عبدالله ابن ابی؟ گفت برادر ما را دعوت به ایمان داده ایم ایمان آورده، ما را در جهاد آورده جهاد کرده، ما را گفته جای بدیم مهاجرین جای داده، حالی دلی تست که حالی برم یک سجده برش بکنم؟ ها مرا حالی میبری که اونجا سجده کنم؟ نه همین نمیگم. و اذا قیل لهم وقتی که برشان گفته میشه تعالوا بیایید، تعالوا او وقت گفته میشه که در مقام بلند دعوت میدیشه، تعالوا یستغفر لکم، بیایید که بخشش طلب کنه برایتان رسول الله پیغمبر الله، لو و رؤوسهم می جنبان سرای خدا. خو مالی او تر کنیم؟ نه ما خو کلی گپا را پذیرفتیم، آخر شما ما را لی در سجده کردن هم میبره. و رأیتهم تو میبینی یارا یصدونه، یکی روی میگردانه خود منع میکنه از آمدن پیش پیغمبر علیه السلام. و هم مستکبرون، این مردم فقط در قلبشان کبر است، خود کلان میتراشه، عظمت پیغمبر یا تسلیم نشده، پیغمبر من حیث پیغمبر نمیدانه. اگر میدانست که خود میآمد مثل صحابه دیگر. کعب ابن مالک چی میکنه؟ خود میاد پیش پیغمبر یا نه؟ از جنگ تبوک تنها باقی مانده پیش پیغمبر میاد. خویی علماء تر خود کلان میتراشید. سواء علیهم، برابر است بالایشان استغفرت لهم، الله اعلان میکنه که این طور مردمای بدبخت قابل آمرزش هم نیست. سواء علیهم، برابر است بالای از یا استغفرت لهم که تو بخشش برشان طلب کنی، ام لم تستغفر لهم یا بخشش طلب نکنی. لا یغفر الله لهم، الله هرگز بر طور مردم مغفرت نمیکنه. چرا؟ مشرک هستند، قلب نپذیرفتن ایمانه این دینه. ان الله، یقینا الله تبارک و تعالی لا یهدی القوم الفاسقین، راهنمایی نمیکنه قومی که فاسق است، برآمده از اطاعت الله و رسول، اطور الله دیگه توفیق برش نمیده. هم الذین یقولون، یا کسانی هستند که میگویند، کدام کسانی هست؟ امو کسانی لا تنفقوا علی من عند رسول الله، امی که عبدالله گفته بود ابن ابی، شما خرج نکنی مصرف نکنی علی من عند، بالای امو افرادی که عند رسول الله بنزد رسول الله سری صحابه مصرف نکنی که سری شانتان بالا نشوه، حتی ینفق دو تا که یا پراگنده شوه. نعوذ بالله، چی تصور غلطه. او وقت هم داشتن، این وقت هم منافقین داره. او وقت هم میگفتن ای چند تن که در گردی پیغمبر آمده یا مردمای نانگم است، نانگم چیزی نداره بیچاره، اینجا شکم خود میچرانه، ای گپ میزن. اولی هم طالبا وقتی وظیفه را جمع میکنه علما، به خاطری که از طرف حکومت هیچ نوع برش سهولت برای تعلیمشان نشوده، بیچاره سختی را متحمل میشه. مردم چی میگه؟ نان نده، این مردم ها شکم خود میچرانه، از پدر گریخته اینجا آمده. ای گپا را میزنه. یک مسلمان ها را چی میگه؟ میگه یا فقط چند روزی خود تیر میکنه. در مورد مجاهدین چی تصوراتی فعلا است؟ راستی تا نبوده، عجیب تصورات مردم داره، یا این طور است یا این طور است، رقم. خو یادتان باشه این دسیسه های چیسته؟ دشمن است. قرآن بر ما میگه در اون زمانم همینطور بود، در این زمانم. ما را چی میگه شما خبر داره؟ یا غلامای ریال است از عربستان برش میآیه، ما را اینطور میگه غلامای ریال است. هر کدام که میگه گبزی بزن، گبزی، اگر چیزی داری بده که من قطعت شوم، اگر نداری گپار دیگه نزن. یک نفر نه، به 1000 نفر میگه پاره به خودم میگه گبزی بزن. چه خبرت میایه؟ نه والا تو نه این قدر برات میایه که بیخی هیچ اندازه‌اش نیست. خب ما میگیم بله میایه، خو از عربستان نه، از الله متعال ان شاء الله امید داریم که بیا. عربستان بیچاره خود همی قدر هم نکرد که گرد بری خدا چور کنه، ما رو جور میکنه، دوڑی خور است واخو. خب ولله خزائن السماوات والارض، تصوری غلطی از یا ربی میگه البته نان و چای ما سببی باقی ماندن صحابه و کامیابی از یا میشه، خبر نداره که خزانه پیشی کیست. ولله خزائن السماوات، خاص در اختیار الله است خزانه های آسمان. اگر باران میباره، اگر رزق تقسیم میکنه الله، اگر وحی را میفرسته،
والارض از زمین اگر کسی را منصب و منزلت میده، والارض از زمین دانه ها چقدر باشه، میوه ها چقدر باشه، کی پاچا شوه کی نشوه. ولکن المنافقین، لیکن منافقین لا یفقهون، نمیدانه که اصل اختیارات تمام عزتمندی و ذلت، از رزق و از تنگدستی و مالداری، کلش در اختیار کیست؟ الله هست. الله این کلش در اختیار الله است. کسی که مؤمن است تنگدست است یام در اختیار الله است، بنابر یک حکمت است. یقولون، یا میگویند بدبختا، لئن رجعنا، اگر ما بازگشتیم، الی المدینه، بسوی مدینه، لا یخرجن الاعز منها، خامخا میکشه الاعز عزیزتر منها زمین مدینه، الاذل کسایی که ذلیلتر هستند. صحابه را ذلیل میگفتن، نعوذ بالله. خود عزیز. ولله العزت، الله جوابشان میده. چطور جوابشه؟ ایجاد توصیف نصرت صحابه را الله میکنه که الله یارا حتما نصرت میده، ای تو نیست. ولله العزت، خاص در اختیار الله است العزت و عزت، ولی رسولی برای پیغمبرش، ولی المؤمنین برای مؤمنا. نه آلی میگیم عزت هم از الله است، هم از رسول، هم از خود تخصیص نشد، هم از الله شد، هم از رسول، هم از مؤمنا. جواب بگی اختیار عزت دادن برای الله است که داده این عزت یعنی نصرت کرده لرسولی برای پیغمبری خود، ولی المؤمنین برای کی؟ مؤمنا. اصل اختیار پیش الله است، خود نصرت کرده پیغمبری خدا مؤمنا را. ولکن المنافقین لا یعلمون، لیکن منافقان علم نداره که نمی طایفه را الله عزت میده، نصرت میده و کامیاب میشه. روزمره میدیدن فتوحات. یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آورده، لا تلهکم اموالکم، اصل عامل بدبختی انسان چیست؟ چرا انسان حقایق نمیپذیره؟ چرا مبتلا به گناه ها میشه، حرام میخوره، نعوذ بالله، دیگه کس برش حقیر معلوم میشه، دیگه کس برش سبک معلوم میشه، سری حق ازو تجاوز میکنی. عاملش چیسته؟ لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم، شما را مشغول نسازه مالایتان، غافل نسازه مالایتان، ولا اولادکم، اولادتان، عن ذکر الله، از یاد الله تبارک و تعالی. ذکر الله اینجا عام است، فرامین الله که برات میاد، جهاد برای، زکات بده، حج بکو، نماز بخوان، کلی از یا مانع نشو مالوچی اولادتان. نماز جماعت تیار است، تو در دکان شروستی، الله برات میگه غافل نکنه تو را. مالت یک دکانداریت از ذکر الله، جماعت برو. ولا لا تلهکم اموالکم، غافل نکنم مالای شما، و اولادکم. جهاد امر شده، تو میگی پیچاره دکی بمانم، تو میگی این قدر اینی فابریکیم در نیمه رسیده، اینا چطور کنم؟ این زمین نیمه کاره شده، اینا چطور کنم؟ این وظیفه‌ام نیمه شده، کاغذاش باقی مانده، در سر برسانم، اینا چطور کنم؟ نه مال و نه اولادتان از ذکر الله شما را منع نکنه. مراد از ذکر الله هر عبادت الله، هر امری که الله، دستوری که الله داده. و من یفعل ذلک، کسی که کار میکنه مال یا اولادشان زولانه پایش میشه، فاولئک هم الخاسرون، این نمیتور مردم ها خسارمند تاوانیسته. الله بریتون که اعضا داده، قوت داده، عزت داده، علم داده یا مال اولاد داده، به این خاطر داده که تو ایراد در جای درست استفاده کنی و سرمایه بزرگ در آخرت برات شوه. مال اولاد به این خاطر نداده که نه تنها که سرمایه برات شوه، تورم از کاری خوب بگذاره، اینطور نشوه. با تاسف که قرآن اشاره میکنه که بعضی اوقات مال و اولاد سبب دخول جهنم انسان میگرده نمیگرده. حقایق نمیپذیری، اوامر الله را عمل نمیکنی، به خاطر که زولانه پایت اینمی مال و اولاد است. مال و اولاد با این سیستم نکن. و انفق مما رزقناکم، مصرف کنی از بعضی آن چیزی که ما براتون روزی دادیم، من قبل ایاتها، پیش از اینکه بیا احدکم الموت، با یکی از شما مرگ، فیقول، باز میگه رب پروردگار، لولا اخرتنی، چرا مرا مهلت ندادی، الی اجل قریب، تا یک مدت خیلی اندک، یک اندک مدت وقت میدادی، چی میکردم؟ فاصدق، که مصرف میکردم، و اکم من الصالحین، آدم نیک جور میشدم، باز کلی گپا و عبادت را میکردم. چی بیداری و آگاهی از طرف الله است. بله مردمی ما همینطور است. حاجی صاحب خب میبینه اینجا مسجد جور میشه، ترجمه قرآن روان است، خب اختیارم داره، پیسم در جیبش است، یک روپه را مصرف نمیکنه، لیکن زمانی که درد بپیچانشه، جان کندن شروع شوه، از پای شروع کنه بالا میه، اونجا عذابای الله در ذهنش همینطور خطور میکنه،
یک درو دست میپرته اونجا باز میگی که ایره قدر مصرف کنی این قدر، باز بیچارم رایش نمیفهمه. چی میگه؟ قاریاره بیاری که قرآن سرم بخونه. دیگه چی میکنه؟ بچه‌هایم پشت باز چی میگه؟ دیگار از یاد بار کنی. و بدعتات وصیت میکنه. خودش جور بود، خواب مالکیت و اختیار داشت. قرآن میگه در عموم موقع تو باید مصرف کنی مالیتا. و انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت. مرگ نارسیده در حالت زندگی او بهترین صدقه است. در حدیث هم همینطور میگه که مرگ نرسیده چرا بهترین است. آلی شیطان یک در وسوسه میکنه که نکو مصرف خودت محتاج میشی، مریض میشی، بچه توی میکنه، اونو تور میشه، اونو 1000 دسیسه را برات میکنه شیطان، تو پایمال میکنی شیطان، دمی وقت صدقه میکنی. از او خاطر بهتر صدقه است. وقتی که در مرگ نزدیک میشی آلی غمی اولادم نداری، میگه هر چی که میکنه بانکی از ما شوه، از تو باز نمیشه موجه. یکی خویسته که من صدقه میکردم، دیگه چی تمنا داره دو وقت؟ و اکم من الصالحین، آدم نیک جور میشدم، نیک قطی کلگی نیک، قطی اولاد، قطی زن، قطی همسایه، قطی کلگی. تا آلی را قدم که میزد شر بود. چی بود بگه؟ شر. آلی نیکی ده یادید میاد. خب بله، انسانی که در درس قرآن، در درس حدیث پیغمبر نشست، انشالله از روز اول، از روز طفولیت چی میشه؟ نیک میشه. از او خاطر من گاهی میگم که اینطور یک چانس طلایی را به شما جوانا و خواهرای جوان الله نصیب کرده، موقع برشان که از همه چیز آگاه میشن. حالی هم که شما درست نشوید دیگه بگوی باز دیگه خودم ملامت کنی، دیگه چیز باقی نمانده. و در جانی ما راستی براتون بگیم، تا 20 سالگی ما نمیفهمیدیم توحید چیست، شرک چیست، علم چیست، هیچ گپی نبود. فقط بجلبازی را یاد داشتیم. بجلبازی فهمیدی؟ بچم چی دیگه شگر دندکلک میگه، چی میگه؟ یک قدر کردیم که پرسان نکن. در این سنه که دست راست و چپ میشنوه در ترجمه قرآن میشینه. شما باید بیخی در آخر نابغه باشی. متقی ترین و ولی ترین شخصا که شما نباشی کی باشه دیگه؟ الله توفیق بده کلگی را. ولا یؤخر الله نفسا، الله مهلت نمیده نفسا هیچ کسی را اذا جاء اجلها، در آن وقتی که تاریخ عمرش پوره شوه. والله خبیر بما تعملون، الله خبر داره به او کرداری که تو انجام دادی. حالی میگی حالی وقت رفته، پیش الله تو را آگاه کرده بود، خود تو آگاه نشدی. پیش الله تو را آگاه کرده بود، آگاه نشدی. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قرآن ستر مراد ما ده، ستر
بسم الله الرحمن الرحيم لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. این سوره را به نام سوره طلاق یاد میکنه چون که موضوع مهم طلاق در اینجا ذکر شده. طلاق هم یکی از جمله موضوعات مهم است در زندگی خانوادگی. در شریعت اسلامی اهتمام خیلی زیاد در این مورد کرده که انشالله تشریح میکنیم. این سورت 99 سورت است در نزول خود که قبل سوره بینه و بعد سوره رحمان نازل شده. ارتباط این سورت قط در ما قبل الله تبارک و تعالی عداوت و دشمنی ازواج ذکر کرده بود، یعنی اولاد و ازواج گاهی دشمن برای خود انسان می باشد. در اینجا الله تبارک و تعالی طریق مفارقت یا جدایی از او را ذکر میکنه. زمانی که در زندگی موانع و مشکلات ایجاد میشه برای پیشرفت در مسائل دینی و خصوصا اون مانع زن باشه، در این صورت راه فصل یا جدایی را اختیار کردن ضروری است. از خاطر موضوع را اینجا ذکر کرده. یک یا است که در ما قبل الله امر به تقوا کرد، در اینجا الله فایده های تقوا را که 5 فایده است ذکر میکنه. موضوع صورت فقط موضوع نظام خانوادگی است و چه قسم یک خانواده زندگی بکنه. پس از او که سازگاری در بینشان موجود نباشه یا نمیخوان که آینده زندگی بکنه، از مسئولیت های خود برآمده نمیتونه از عهدهش، در این صورت چی ضرور است که انسان انجام بده؟ قرآن کریم همین موضوع را موضوع طلاق معرفی میکنه. یادتان باشه با وصفی که الله تبارک و تعالی در مورد نظام خانواده بسیار اهتمام قوی کرده و همه مسائل مربوط نظام خانواده را آنقدر الله دقیق محاسبه کرده و دقیق ارزیابی کرده که هیچ شبهه و هیچ خلل دیگه اگر به این عمل شود وجود پیدا نمیکنه در زندگی انسان. در هیچ نظام و آیین آنقدر اهتمامی که برای نظام خانواده در اسلام شده در آیین دیگری نشده. وجهش است که اول خشت اجتماع و معاشره یعنی مجموعه انسانی امین نظام خانواده است. تا وقتی که نظام خانواده اصلاح نشود، در این اصلاح نبیه، نظام اجتماع و معاشره به هیچ وجه اصلاح شدن نمیتونه. از همون خاطر است که در نظام مقدس اسلام موضوع تربیت و اصلاح از فرد شروع میشه و در اجتماع و معاشره به پایان میرسانه. طلاق چی است؟ الله تبارک و تعالی برای همزیستی و از اینکه نظام زندگی ساز و برگش برابر شود خشت خانواده را به عقد نکاح بنا میکنه. اون نکاحی که به خود شرایط، برای خود آداب، برای خود دیگه ارکان داره، لوازم داره و این را به یک شکل اسلام طراحی کرده که واقعیت است اگر به مو دستوراتی که اسلام داده به مو سیستم ازدواج صورت بگیره هیچ نوع ناهنجاری و نعوذ بالله ناگواری در زندگی پیش نمیشه. همیشه که شما میبینی در کدام خانواده و نظام که بدبختی ها پیدا میشه حتما در اول ابتدا روی اینمی موضوع فکر نکردن، آینده و عاقبتش نظر نکردن، بنابر بعضی امتیازات ظاهری فریب خوردن، عقد ازدواج صورت گرفته، آینده مشکلات به بار آورده. از همون خاطر است که نظام مقدس اسلام در این موضوع بسیار تاکیدات بیشتر داره، خصوصا حتی مسئله خواستگاری و کدام دختر و بچه یا کدام بچه به شوهری گرفته شود، کدام دختر به زنی درخواست شود. نظام مقدس اسلام اصول خیلی مسلم داره و هیچ کس از این اصول انکار هم کرده نمیتونه. از همون خاطر است که نظام خانواده یک نظام خیلی مهم در زندگی انسان است. الله تبارک و تعالی در این مورد تاکیدات بیشتر در تحکیم یا استوار باقی ماندن امین نظام کرده. زن و شوهر باید به هیچ وجه راه جدایی را اختیار نکنه. چرا؟ به خاطری که دنبال خود مفاسد یا اضرار خیلی ناگوار داره. از همون خاطر باید دست به جدا شدن و جدا کردن نزنن.
الله تبارک و تعالی این مرحله نجدا شدن بسیار طولانی و دامنه‌دار کرد که اگر اختلافات بروز میکنه، اول خو امر کرد الله که هر کدام مسئولیت خود بشناسه که ما زن در برابر شوهر و شوهر در برابر زن چی مسئولیتی داره. مطالبه حقوق نکنن، بلکه هر کدام در صدد ازی باشه که ما مسئولیت خود تکمیل کردیم یا نکردیم. در این مورد باید اقدام بکنه و تلاش بکنه. دوم است که بعد از اینکه هر کدام متوجه این گپ باشه، پس از او اگر کدام اختلاف پیدا میشه، این راههای متنوع را قرآن کریم برای شوهر به طور مقدمه گذاشت که او اول نصیحت بود، بعد از او جدا کردن بستره بود، بعد از این باز حتی سیاست کردن و تهدید کردن بود، بعد از این باز طلب کردن یکی از جمله آدمای هوشیار از هر دو خانواده که در بین از این کدام نقصاناتی وجود داشته باشه او را اصلاح بکنه، ملامت و سلامت جدا بکنه، هر دو را متوجه پرداخت امو مسئولیتشان کنه و پرداخت حقوق بکنه. باز اگر در این صورت هم نشد، بازم در صورتی که آخری مرحله که دیگر راه حل وجود نداره، مسئله طلاق است. اما می موضوع طلاق هم الله تبارک و تعالی به سیستمی نکرده که یک دفعه کل گپا و کل روابط از بین بره، بلکه در این جمع الله تبارک و تعالی قیوداتی گذاشته که به زبان پیغمبر علیه السلام بر ما تشریح شده. طلاق در حالت مریضی ناجایز بدعت است. طلاق 3 دانه طلاق در یک مرتبه دادن این حرام است، حتی پس رجوع باید بکنه. اگر کسی 3 مرتبه طلاق در یک مجلس داده باید رجوع بکنه. در زمان پیغمبر علیه السلام همینطور واقعات پیش شده و پیغمبر پس امر کرده که باید چی شوه؟ رجوع بکنه. مسئله موضوع طلاق که پشت سر 3 طلاق است براتون بیان میکنم که 3 طلاق آیا 3 طلاق واقع میشه یا 1 طلاق. این موضوع است که پشت سر ما ان شاء الله در این مورد یک کمی بحث میکنیم، روشنی میندازیم. از همون خاطر است که در نظام مقدس اسلام زمانی که کل راههای امکان جرامت یا اصلاح زن و شوهر موجود بود، کل راهها مسدود شود، آخرین راه حل طلاق است. نظام مقدس اسلام طلاق مشروع میدانه، لیکن مشروع بنابر ضرورت و آخرین راه حل که دیگر راهها هم مسدود شود. برخلاف نظام های دیگه که در بعض نظام ها طلاق بیخی ممنوع است و در بعض نظام ها طلاق 1 2 3 نه، در هر موقع هر قدر طلاق که میدی بده. اما نزدیکترین آیین یا قانون آسمانی که مشهور است قانون نصرانیت است که برای ما و شما پیش میشه. فی الحال مردم خود گرویدی امون نظام هم میدانه و خود عیسوی تلقی میکنه. در نظام ازواج طلاق قطعا وجود نداره. از همون خاطر و این راه حل برای از بین بردن مشکلات خود ندارن. مجبور است زمانی که در بین زن و شوهر ناسازگاری پیدا شود، پس هر کدام جدا جدا همونطور زندگی را اختیار بکنن، لیکن در قید و بند نکاح همی آدم باشه. اما نعوذ بالله زن برای خود نفرا پیدا میکنه و مرد برای خود زنا پیدا کرده رایسته. کل عمر زندگی به این سیستم پیش میره، اما این زن نمیتونه جای دیگه نکاح بکنه و این مرد نه زندگی خود خوش تیر میکنه. این موضوعی است که الحمدلله برجسته است برای کلگی، به کلگی آشکارا و واضح است که نظام اسلام چقدر دیدی باریک و دقیقی داره برای از اینکه هیچ وقت معضله در سرحد نرسه که زندگی یک آدم در مخاطره بیفته و او در بدر شوه، رای خود گم بکنه، سرنوشت خود نفهمه که کدام طرف روان هستم. اسلام را تعیین کرده. از او خاطر طلاق مشروع شد، یعنی وضع به خاطر مشروعیت است که مشکل از بین بره. به این خاطر الله تبارک و تعالی طلاق مشروع کرد. خود چه رقم مشروع کرد؟ آلی اگر طلاق میدی در حالت طهر یعنی پاکی بده طلاق بده، در او حالت طهری که هم بستری هم صورت نگرفته باشه. چرا؟ اگر در او تو هم چی طلاق بدی هم بستری در او صورت گرفته باشه، امکان علوق است، اولاد پیدا شدن است که زمان خیلی دور و دراز می سازد. از همون خاطر اگر کسی آخرین نقطه حل خود طلاق مقرر میکنه، میفهمه که دیگه آینده ما زندگی درست کرده نمیتونیم، حقوق یکی از دیگه پایمال میشه، در این صورت باید در طوری که هم بستری نشده باشه طلاق بده. او طلاق هم 1 مرتبه، الطلاق مرتان در سوره بقره بر ما تیر شد. او 2 طلاق 1 دفعه نمیدی، مرتان 2 مرتبه، یعنی آخری راه حل 2 طلاق است و 2 مرتبه که شما در طهرای مختلف باید طلاق بده. چرا؟
باز بعد از او زن باید عدت تیر کنه. اون عدت هم در خانه امی شوهر باشه. دینمی حالت عدت شوهر هم الله اختیار داده که رجوع بکنه، یا به قول خود یا به عمل خود، پس رجوع به زن خود بکنه. البته زن اگر خبرم نباشه پروا نداره، اگر چیست راضیم نباشه، علتش است که اکثر معاملات طلاق از طرف مرد صورت میگیره. مرد باعث میشه به یکی زن خود رها بکنه و الا بکنه. از همون خاطر اسلام امر متوجه مردا کرده که شما در این مورد باید فکر دقیق داشته باشه. این مسافه یا عدتی که تعیین میشه فلسفیش اینه میسته که پشت سر مسئله عدت میه که زمینه مساعد باشه برای حل کردن را. اما مشکلی که خود پیدا شده پسان فکر میکنه، یک دفعه انسان خشم و غضب او را فرا میگیره، آنقدر آدم هیجانی میکنه که از همه منافع خود تیر میشه. غضب انسان واقعا در مرحله میرسانه که حتی تفکیک کرده نمیتونی که حالی من چی بکنم. در مو مرحله که انسان میرسه اونجا مصالح خدا، منافع خدا ایج نمیفهمه که در خطر است، یعنی که مسئول است. از او خاطر زمانی که از خشم و غضب خود چی شوه بشینه، غضبش پایین شوه، او وقت باز خیلی سنجش میکنه که من چی کاری کرده. این معامله به کسانی که فعلا شما اگر دیده باشه امی مردما بعد از وقوع طلاق هزاران پشیمانی و میلیون ها پشیمانی را اظهار میکنه، گریان میکنه، خود ملامت میکنه، بد میگه، لعنت میگه. چرا میگه؟ ما اینطور احساساتی شدیم. از او خاطر است که نظام مقدس اسلام به خاطر جلوگیری از همچه احساسات بی جای و از همچه خشم و غضب بی جای جلوگیری کنه. چه قسم؟ اگر این احساسات کرده باید باز مدت عدت موجود است، پس رجوع کردن میتونم. حالی چرا طلاق واقع میشه؟ انگیزه ها یا عوامل طلاق چی است که انسان باعث به طلاق میسازه؟ تقریبا بسیار امور است که در این مورد سبب یا عامل برای طلاق میشه. اول امر اینمیسته ناسازگاری زن و شوهر در مفکوره و عقیده. زمانی که زن و شوهر در عقیده و مفکوره اردو با هم متحد نباشه خامخا. چرا؟ خط مشی یکی علیحده است از دیگه علیحده، هدف و مفکوری یکی علیحده است از دیگه علیحده. زمانی که تضاد در عقیده موجود باشه خامخا اختلاف بروز میکنه، یک هدف میخواد، دیگه هدف میخواد. از همون خاطر است که در نظام مقدس اسلام شرط اول اتحاد عقیده در بین زن و شوهر است که زن و شوهر در عقیده مکمل متحد باشه یا جداگانه عقیده نداشته باشه. چرا؟ این سبب اختلاف قوی میشه. لا اقل اگر اولاد پیدا میشه، پدر تلاش داره به عقیده ما، به مفکوره ما تربیه شوه و مادر تلاش داره به عقیده و مفکوره ما چی شوه. یک قسم حالت عبادت داره، دیگه قسم حالت عبادت، تضاد قوی در بینشان پیدا میشه، منجر به این میشه که آخر گپ برسه در موضوع طلاق. از همون خاطر است که عقیده خیلی مهم است. پدر و مادری که امروز اولاد خدا نمیبینه مفکوره و عقیدهشه و به هر کس که دلی از وام خواه میده، این سبب بسیار بدبختی هاست و عامل تمام بدبختی آینده در دوش همی پدر و مادر میشه، گردنشان بسته میشه. این پدر و مادر است که دختری خدا مجبور میکنه به هر طایفه ای که است به او تقدیم میکنه و نکاح را قطعش میکنه. فقط زرق و برق دنیای و مادیات ظاهری از او را در نظر گرفته، امویی که پیش آمد و خوش آمد خوب قطعیزی انجام داده، حالی غم نداره که دخترم در کدام مشکل واقع میشه. این نمو بدبختی است که در تمام عمر که هر قدر بدبختی دامنگیری دخترش میشه، گناهش در سر پدر و مادر است. پشت سر انشالله میاد دمی صورت الله امر میکنه که قو انفسکم و اهلیکم نارا. خدا و اهل خدا از آتش نگاه کنه. مراد از آتش از اسباب آتش است، آن چیزی که عامل برای داخل شدن جهنم میشه از او باید نگاه کنی. یکی هم اینمیسته که دختری تا کسی میدی که او متدین نیست، او دین از او را خراب میکنه، عقیدهش خراب میکنه، عملش خراب میکنه، آینده او در دین غیر میره. نعوذ بالله. با کمونیست دادی مجبور است او مردی کمونیست زن خودم کمونیست بسازه. به هر طایفه ای که دادی تلاش میکنه که به اون مفکوره زن خود جور بکنه و در اینجا عامل کی بود؟ عامل تو پدر و مادر بودی. در روز قیامت جواب میگی. دختری تا که در کدام مورد روان کرده داده ای برش، جوابش تو میگه و تو مسئول هستی. پشتی سر آیت آمده رایسته ان شاء الله در اونجا تشریح میکنیم. اول عامل برای بروز اختلاف و وقوع طلاق اینمی چیز است که تشتت یا تفرقه در عقیده است. دوم عامل
توقعات بیجای زن و شوهر است. زن و شوهر گاهی هر کدام یک توقع می داشته باشه، لیکن اون خیلی بیجا می باشه. زن توقع از مرد یک قسم داره، مرد توقع از زن دیگه قسم، در حالی که او داخل چوکات نیست. همون توقعات حتی معروف نیست، در شریعت وجود نداره، اما و چیستا توقعات میکنه. تاسف در اینجاست. الله رحم بکنه جامعه اسلامی را، چون که از دستورات والای قرآن دور مانده. امروز تمام فیلم های غلط و مبتذل دنیای غرب مردم مشاهده میکنه. مردا از زنان خود اونطور چیزای مطالبه داره که قطعا به دهن جور نمیاد، انسان گفته نمیتونه. واقعیت همونطور است. و همچنان بعضی اوقات زنا از مردای خود اینطور توقعاتی داره که واقعا در شریعت نمی گنجه، در عرف نمی گنجه، عقل و وجدان سلیم او را نمی پذیره. اینمی گپ باعث ازی میشه که در بین زن و شوهر ناگواری، ناسازگاری پیدا شوه و منجر به طلاق شوه. از همون خاطر است اگر ما توقعات خدا همیشه در داخل چوکات شریعت مطالبه بکنیم، آن چیزی که شریعت برای ما اجازه داده، باز این مشکلات پیدا نمیشه. سوم، هواپرستی یا خواهش پرستی. هر کس تلاش داره، خصوصا این در مورد زنا زیاد است. زنا یک تعداد آنقدر اسراف و آنقدر افراط و زیاده روی را خوش داره که پرسان نکن. 50 جور کالا در خانهش است، خود که توی بچه خاله و بچه کاکاش میشه، از مرد خود توقع داره، میگه ازو کده که لوکس کالا نیست برام بکنی، چرا که اونجا دختری کاکایم فلان میایه و دختری فلان میایه. اینی توقعات سبب ازی میشه، چرا که واخو خوش داره که ما بسیار دیگه خود زیبا جلوه بدیم و مهم جلوه بدیم. اینی باعث ازی میشه که سبب اختلاف در بین اردو پیدا میشه، چرا مرد امکان داره امو توان نداشته باشه. ایام سبب چیستا یکی از اسباب یا عوامل طلاق است. چهارم نکته برای عوامل طلاق مداخلت بیجای اقارب و یا مردمای بیگانه و همسایه است. قاعده در اسلام است که در امور شخصی کسی مداخله آدم نکنه، خصوصا در امور جزئی. بعضی اوقات پدر و مادری دختر یا پدر و مادری بچه عامل به این میشه که در بین زن و شوهر ناسازگاری پیدا شود. این بسیار بد عامل است. با تاسف که در این جامعه ما مکمل وجود داره. بسیار کم خانواده پیدا شود که خسور و خشوع حق بچه خود و سنوی خود بشناسه، واقعا توصیه به این بکنه که اردور توصیه بکنه، واره از تجربه زندگی خود برای از یا چیزی بگویه که یا متحد شود. لیکن برخلاف نعوذ بالله همیشه پدر و مادر بچه خود تحریک میکنه و حرکت میده، زن تین طور است و زن تین طور است، زن تین طور است. بچه را خبر نکو، اگر تو خیرخواه هستی امو دختر را توصیه کو که تو والی سنوستی، اینی خانه تاست، اینی شوهری تاست، ما در این خانه زندگی میکنیم، اینی مسئولیته. اگر نشد بازم پدر خبر نکو، قراری که در شکایت در مادرش بکو که دخترت اینی حرکت داره، او را یک تنبیه و آگاهی بده. ولی با تاسف در جامعه ما این مسائل بالکل چیست دور است، بس تحریک کردن است. او طرف خاندان دختر، الله اکبر، دخترش کمی توی شوه سباسای که جدایی را طلب داره، تمام روز شیطانت به داماد خود کرده رایسته که تمام روز دختری من خدمت از او را بکنم، حالی او را کالایش بشویه. ما دختری خود ایتوری کلان نکردیم که اینطور است، که اونجا ایور است، که اونجا ایگه پاست. او برادر نمیدادی از اول دختر را اینجا، حالی که دادی او پدر و مادرش است. بچه چطور پدر و مادر خود رها کنه؟ چطور خدمتش نکنه؟ خالی همین حق پدر و مادر سر می بچه داره. چرا تو از دختر دفاع میکنی، غمش میخوری، او از بچه خود دفاع نکنه؟ یا او بچه از پدر و مادر خود دفاع نکنه؟ او رنج و مشقتی که در طفولیت کشیده او را نادیده بگیره؟ با تاسف این موضوع در افغانستان به حدی است که قطعا هیچ گنجایش نداره. یعنی این خانواده ها بدانه که یک طرف امانت داری میکنی، بهترین فرزند خود در اختیار از او میگذاری، او خواهش داری که ما دو خانواده یک رابطه محبت با خود قایم کنیم، لیکن باز میگیری این رابطه را نه تنها که از بین میبری، بلکه این قدر از بین میبری که منجر به جنگ و عداوت و دشمنی و این گپا میشه. این بسیار بدبختی است. اینطور پدر و مادر که طرفداری دختری خدا میکنه دیگه سخت گناهگار است. چرا؟ این دیگه بزرگترین شاگرد شیطان است، چرا که جدایی میاره در بین خانواده. این کار باید قطعا، بله یکی در صورت ظلم است که واقعا سری دختر ظلم صورت میگیره، مثل که در رادیوها شما شنیده
که انگشتا قطع شده و زدن و کندن و روی و صورت زن دیده نمیشه، نان نفقش برآورده نمیشه، خب او هم بری خود را داره. این رایش نیست که دختری خود تحریک کنه که این تو مردم جمع کردن است، کسایی که سری از او سرپرست است، نفوذ داره سرش، واره جمع کردن است، واره فاماندن است، راه ها که مکمل مسدود شد. بعد از او مطالبه طلاق است که حقوق پرداخته نمیتونه. در نظام اسلام اینطور گپ است. اکثر اوقات مردمایی که مداخله بیجا میکنه یا اقارب یا همسایه ها و کسای دیگه، در این مورد دیگه همسایه هم خیلی رول داره. تمام روز شیطانت نمامیت، از سنو را به خشوع بکو، از خشوع به سنو بکو. امروز خشوع دین طور کرد و امروز اینا به او سنوی خود خشوع دین طور چیز خرید. او این گپا را گفته را است، این جنگ وار بکنه. افسوس است که ویل لکل همزه لمزه، این نمامی سخنچین این نمو مردم است. حمالت الحطب نمیره میگه نعوذ بالله. ولی کاش که بدانن که ما در زندگی خود چی مسئولیت دارم، تا که واسه انسان میرسه دو خانواده را به هم پیوند بده، رابطیش قایم بکنه، توصیه نیک برش بکنه. همسایه را بسیار گپاش تاثیر داره. میبینی هر روز جنگ جنگ جنگ، برش بشی، برش بگو تا که این معامله است. جنگ ما را دیده این نه. چرا ما اینطور نمیکنیم؟ زن امو زن دیگر میگه که من سنوستم اینجا دمی خاله هستم، تو واری هستم، ولی من اکتفا میکنم، همیشه شوهرم است، آبرویش نگاه میکنم، خشوعیم است اینجا، یا اینی طور حیثیت داره. تو اگر این طور جنگا رو وار کنی خود در بدر کردی، همچنان به شوهر بگویا که لا اقل تو اینی حق بپردازی. دختری مردم در حق نکای تو آمده، این شرافت داره، عزت داره، اونجا ناز و نزاکت داشت، تو امروز برش حیثیت انسان هم برش نمیدی. ایو نموسته که امر بالمعروف و نهی عن المنکر وظیفه کل مسلمان است. خصوصا در مسئله جمع آوری خانواده بسیار امر مهم است، بسیار امر مهم است که دو خانواده را با هم موافق میسازن، سازگار میسازن. این دیگر نکته برای عزیز که مداخلت های بیجا از هر طرف میشه سبب طلاق میشه. دیگر نکته در مداخلت های بیجا است که خواهشات، یعنی بی‌اعتنایی به آن چیزی که یکی دیگه داره. شوهر بی‌اعتنایی در مطالبات زن میکنه. زن واقعا نیاز داره، مریض است، میوه میخواه، شیر میخواه، یک گپ برش مربوط است. لیکن مرد هیچ اعتنا نمیکنه، نه در قصه مریضیش است، نه در قصه عزیزته که هیچ چی میخوره، از کجا میشه. این سبب میشه که زن دیگه عقده میگیره، نمیخواه که دیگه زندگی را پیش ببره. گاهی وقت مطالبات مرد زن برش بی‌اعتنایی میکنه. مرد میخواد زنش خب لباس بپوشه در خانه، خب خودم مزین بکنه، این هر کس خب پاک بگرده، او زنش در قصهش نباشه، عادی حرکت میکنه. امی قسم زن مطالبه داره از شوهر خود که شوهرش بسیار خب نظیف، پاک، با اخلاق خب چی باشه، و او بی‌اعتنایی میکنه. این بی‌اعتنایی ها سبب میشه که چیسته در بینشان فاصله پیدا شده تا که منجر به طلاق شود. دیگه یکی از عوامل هم برتربینی است. برتربینی، خود کلان تراشیدن. البته این کلان تراشی صورتهای متنوع داره. گاهی زن در نسب خود کلان میدانه یا مرد در نسب خود کلان میشماره، اعتنا به اون نمیکنه، بسیار خود بالا پرواز میکنه. بعضی اوقات از دهنش هم ایگه پا میگه دختری چوپان هستی. زن به شوهر میگه که تو چیستی، یک غریب اینطوری آدم بودی. این باعث ازی میشه که در قلب از او یک نفرت پیدا میشه. او گاهی به طریق دیگه میباشه، یعنی راه های دیگه از برتربینی میباشه. او برتربینی ها از طریق دیگه اینطور است مثل که صورت یکی خوبتر باشه، یا شوهر یا زن، و دیگر میگه که تو هیچ، امی ما بودم که تو را نکاح کردم، اگر نه تو را کس نمیگرفت. تو این سببی بسیار گپا میشه. حالی هر چی که است اینی شوهریت است، هر چی که است اینی زنیت است. تو عقد نکاح پیمان بسته کرده، زندگی را ادامه بده. اصلا زندگی نام مسئله از این نیست که زیبایی باشه. آنه زیبایی زندگی در تبادله اخلاق والاست. زیبایی زندگی در تبادله احترام حقوق یکی دیگه است. زیبایی زندگی در ایسته که هر کس مسئولیت خود بشناسه. زیبایی زندگی در ایسته که یا چه قسم اولاد به دنیا بیارن، چه قسم تربیت کنه. زیبایی زندگی در ایسته که ما حول و مقارب ما از کلگی نزدیک و دور چه قسم از ما راضی باشه و ما واره خوش نگاه کنیم. اینی را میگه زیبایی زندگی. زیبایی زندگی به این نیسته. خب با تاسفی گپا خیلی زیاد میشه. گاهی به طریق چی؟ ما والا پانتون خلاص کردم. دختر مثلا من لیسانس هستم، تو الف در جگرت نیست، و هم قارش میاد دیگه.
گاهی وقت بچه هم اینطور میگه وی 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 که ما چی رقم رفتم کیرد الف در جگرش نیست ایره نکاح کردیم. این گپ ها باعث به این میشه که یک نوع نفرت پیدا میشه. یکی از جمله رازهای نکته های خیلی مهم در زندگی امیسته اظهار کمال محبت شوهر به زن و زن به شوهر، اظهار کمال امانتداری زن به شوهر از شوهر به زن، اظهار کمال وفاداری زن به شوهر شوهر به زن در تمام امور. مراقبت حالات که هر کدام حالات مراقبت کنه. زن ببینه که شوهرم توانایی چقدر نفقه داره چقدر لباس داره، ما با کدام اندازه از مطالبه بکنم. شوهر ببینه که زن در چه چیز نیاز داره چقدر خوب است. اسلام در این مورد در یک جمله بر ولهن مثل الذی علیهن بالمعروف. بسم الله الرحمن الرحیم. برای زنا به مثل امو عهده که سرشان است امو قدر حقوق هم داره و تکلیف میکشن در مقابل حقوق هم میخوان. این باید باشه. این نکته های چیسته اسباب وقوع طلاق است. دیگه بسیار نکته هاست. خوی همون نکته هایی که تقریبا عمومی است و خیلی چی است. مفاسد طلاق چی است؟ مفاسد طلاق اول ضرر که میرسه به خود زن و شوهر میرسه. دمو فرصت خو ناسازگار هستند، لیکن وقتی طلاق واقع شوه یا هر دو با هم جدا شوه یک نوع نفرت از عقد ازدواج در دل از یا پیدا میشه. چرا؟ شوهر هر زن مثل امی زن فکر میکنه و زن هر شوهر مثل امی شوهر. حتی بعضی اوقات امی زن و شوهر قطعا اقدام نمیکنه به نکاح. چرا که بد برده از دیگه. اینی سبب بدبختی چی شد؟ جاودانی برای زن و شوهر شد. تمام عمر بدون مونس و یار و غمخور بشینه زندگی بکنه. اینی اول ضررش است. دوم ضرر برشان ایسته که یا وقتی که اگر چی نکنن در بین خود جور نبیان در این حالت وضعیت چی دیگه قسم حالات از یار دیده که اینمی مردم ها چی کردن
ولی معلوم شد که کل مشکلات در ازدواج است. سبب میشه به این که حتی ضررش به دیگران برسه، دیگران از این ازدواج چی بکنه؟ بگوی ابا بورزه که گم کو. ما که حالت دیدیم اکثر دخترای خانه وقتی که چی را زن بیادری خدا میبینه که حالات خراب است، بس دیگه میگه نه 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 من شوهر نمیگیرم. اکثر برادر وقتی که میبینه که زن برادرش چی حالات میکنه میگه من تیر از زن. این گپا باعث به این هم میشه که وام از ازدواج باقی بمانه. دیگه ضررشان به خودی از یا ایسته که یا معرفی میشن در جامعه، آلی آینده اینطور چانس برشان پیدا نمیشه که یا دست پرتن به جای خوبیش. در جای خوب قطعا برای از جای گپ می اثر نمیشه. نه به شوهر کس دختر میده، نه به زن کسی بگوی این دختر کس طلب میکنه. چرا؟ به خاطری که در جامعه در ظاهر وانمود میشه که بد اخلاق هستن، زندگی را پیش نبردن. از همون خاطر مجبور هستن که قناعت بکنه به آن چیزی که بگوی اعلی و بهتر نباشه، مقصد پیدا شوه. او مقصد پیدا شوه خب برالا گپ است که آینده زندگی آدم مطابق امو خواهش خودی آدم تیر نمیشه. این ضرری بود که به خودی امی زن و شوهر بود. ضرری که در اجتماع پیدا میشه اگر طلاق در یک خانواده صورت گرفت، اقارب دختر و اقارب بچه در بین خود یک دم اظهار کینه و عداوت میشه، سبب نفاق میشه، بدبختی میشه. چرا؟ آخر منجر به این گپا میشه که در بین دو طایفه بالکل روابط قطع میشه. و ما شما با چشم سر دیدیم بزرگترین ضرر به اولاد میرسه. چرا؟ اولاد قاعده است که همیشه محتاج مهر و محبت پدر هم است، از مادر هم است. و در صورت طلاق از یکی از محبت ها و مهرها محروم میشه، یا از زن اگر اولاد قطعی مرد ماند، یا از پدر اگر اولاد قطعی زن ماند. و این تاثیر ناگوار در زندگی آینده از یاد داره. چرا؟ از اول احساس نفاق و اختلاف یا کرده. از امو خاطر است که امو تربیه که توسط پدر و مادری دلسوز بود او برشان حاصل نمیشه. این نیست که آینده هم از این طور اولاد توقعات درست نمیشه. یارا میبینی که خیلی زیاد اخلاق و روش خوب نمی داشته باشه. از امو خاطر است که طلاق اینقدر مفاسد بزرگ داره. در اسلام طلاق نقطه آخری حل قرار داده شده. از ابتدا طلاق خوبش نیست. ابغض الحلال عند الله الطلاق، مبغوضترین حلال. منظور از مبغوضترین نیست که الله قطعش بغض داره، یعنی طلاق اینطور یک چیزی است که باید زودی کده واقع نشوه، در حالت واقع شوه که کل راهها بند شوه بعد از او تو اقدام بکنی. در غیر از او نه، در غیر از او باید اقدام نشوه. از او خاطر موضوع طلاق مهم است. نظام مقدس اسلام در این موضوع تاکیدات بیشتر، بحثای بیشتر داره و بسیار هدایات خوبی داره، آداب خیلی آدابی که واقعا سازنده است. اونو آداب بر ما بیان میکنه. کاش که آداب ما یاد میداشتیم. عالم گوش میگیریم که قرآن بر ما چی میگه. بسم الله الرحمن الرحیم شروع میکنیم به نام الله تبارک و تعالی الرحمن که به اندازه مهربان، الرحیم که نهایت مبارک است. یا ایها النبی، ای پیغمبر علیه السلام، اذا طلقتم النساء، اشاره میکنه که پیغمبر احکام متعلق تو و متعلق تمام امت تو است. با کل گیره بشنون. اذا طلقتم النساء، وقتی که شما طلاق میدی زنایتان، فطلقوهن، شما طلاق بدی زنا را، لعدتهن، پیش از زمان عدتشان، یعنی لعدتهن، پیش از زمان عدتشان طلاق بدی. ایتو نشوه که شما در حالت طلاق میدی که زمان عدت نباشه، مثل در حالت مریضی. و احصل عدت، شمار کنه، یعنی مکمل شمار کنه. العدت، اینمی عدت، کدام شریعت که کدام مدت برش مقرر کرده که تا اینمی حد بازم در عقد نکاح تو باقی مانده، اونو عدت بعد شما شمار کنه مکمل دقیق چرا شمار کنه؟ نشوه که نعوذ بالله رجوع شما بعد از ختم عدت باشه، نشوه که یک زن بره نکاح بکنه در حالی که در عقد نکاح تو خارج نشده باشه. از او خاطری را دقیق محاسبه کنه. واتقوا الله ربکم، امی اسلوب قرآن کریم است. این معاملاتی است که در بین خانه صورت میگیره. تنها زن و شوهر آگاهی داره کدام معاملاتی که سبب طلاق شده یا چرا پس رجوع میکنه یا چرا این گپاست. ایره کس نمیدانه، بیرون کسی آگاه نیست. الله تبارک و تعالی میگه هیچ وقتی تو فکر نکن که زن
پدر مادر نداره، برادران نداره، هر ظلمی که سرش میتونم میکنم، این گپ فکرت نگردانی. یا همین قسم دختر اگر خیلی از خاندان قوی باشه و شوهر خود نادیده میگیره، به اعتنا میکنه، الله میگه واتقوا الله، از الله بترسه. اما الله که ربکم، مربی و مالک اردویتان است. از تو را مرد خلق کرده او را زن، به هر کدامتان الله اوصاف مشخص داده، وظیفه مشخص براتان معین ساخته. حالی نمیشه که نعوذ بالله از اینمی مسئولیت یا از این وظیفه انسان سرکشی بکنه، بگویه که نه من اینطور نمیکنم. از الله بترس، چرا الله تو را پیدا کرده، اینمی وظیفه است، اینی حقیت است، اینی مسئولیت است. لا تخرجوهن من بیوتهن، اینا نکش از خانه هایتان. اصل خود طلاق رجعی است. طلاق رجعی امیر میگه که یک طلاق یا دو طلاق که یک مرتبه داده میشه، طلاق رجعی است به الفاظ صریحی که تو طلاق هستی و در حالت پاکی برش طلاق داده باشی. آلی زن رفته نمیتونه در خانه پدر که برای بدر در خانه پدر، نه، تا که عدت تکمیل نشده دمی خانه شوهر باشه. عدت چرا بکشه؟ یکی خود معلوم شوه که بله از این شوهرش دیگه اولاد نداره، در شکم خود. دوم است امکان داره تا حالی را مسئله جنجال و نزاع از یا بروز کرده بود از خاطری که بسیار غضب کرده بود شوهر یا زن غضب کرده بود، حالی یکی به هوش میاد که اوه ما چی کردیم، این زن چقدر خواری کرده، چقدر خواستگاری از این چقدر سخت بود، باز توی از این چقدر سخت بود، باز که در بین اولاد باشه یک دفعه در دلت میگرده که خو این مادر از این بچه‌م بره، از این دخترم بره، و بچه و دخترم چی میکنه، مقت از چی بکنم، ها آینده میتونم. زنم این قسم فکر میکنه که من این رفتم، این بچه منجا میماند، دختر منجا، دلم کنده نمیشه، آلی تابع میشه، منقاط میشه، و نمو خواهشات خدا، همو توقعات بالای خدا دیگه چی میکنه، پایین میکنه، از بین میبره. آلی میگه که نه، ما باید زندگی خوب بکنیم. از همو خاطر است که اینمی زن دمی حالت عدت، خصوصا که طلاق رجعی باشه، زن باید خود خوب زیبا و قشنگ بسازه تا که مرد پس برش رجوع بکنه. اینجا پرده مردم نمیشه، بلکه در یک اتاق زندگی کرده میتونه. اما در صورتی که طلاق باین باشه، طلاقی که یا اردو را به هم جدا کرده، باز اونجا اگرچه زندگی دم اینجا میکنه، خود اتاق علیحده است، از شوهر پرده میکنه، او علیحده گپ است. در طلاق باین تا که تجدید نکاح نشوه، این پس برش حلال نیست. لا تخرجوهن، نکش زنا را من بیوتهن، از خانه هایشان. سیکو نسبت خانه را به زنا میکنه، یعنی تا حالی را عقد نکاح برقرار است، این خانه مثل خانه خودشان است. ولا یخرج، نه خودشان هم نبرای، نه شما بکشی و نه خود براین، نه خود براین. اتور نکنن که نعوذ بالله میگم مرا طلاق دادی رفتم در خانه پدر، این کارا نکن، این حرام است. اگر زن میره در خانه پدر، در اینجا اتور گپا نیست، مردم جاگان نیستن نعوذ بالله. خصوصا در بعضی مناطق به مجردی که شوهرش وفات میکنه طلاق میده، از روی ضد و چیستا خشم میاد مردم، دختری خدا از قیش گرفته میکشش میتور که برو دیگه اینجا چی میکنی. دین اسلام مصلحت ها را در نظر میگیره، میگه از خشم، از غیرت بیجا، تعصب کار انسان نگیره. بله این مسئله است، در بین زن و شوهر گاهی واقع میشه، انسان در صدد اصلاح شوه، نه ای که او را دیگه تحریک بکو. اینجا باید باش الا یاتینا بفاحشه، مگر اگر او وقت باز بکشیشه، اگر آمدن کردن زن بفاحشه بکاری بحیایی. آلی فاحشه دو معنا داره، اول خوب بدزبانی که همینجا هم زندگی میکنه، دو دشنام، بی ادبی، بی احترامی، تمام روز بری تو امی خانه را جهنم گشتانده. آلی دیگه بکشه از خانه، چرا که حالات خراب کرده. البته بدزبانی که زیاد باشه، یکی همونطور گاهی گپا می باشه، در گپای اندک او را فاحشه نمیگه، فحش امو چیزا میگه که از حد اضافه باشه. یک زن از حد اضافه بدزبانی میکنه، آلی کشیده میتونی از اتاق. یا است که بعضی مفسرین مراد از فاحشه نعوذ بالله کاری که خلاف عفتش است، او کار انجام میده، زنا را، در او صورت باز کشیده میتونشه که بره در موقع حد، در پیش قاضی، در شهادت، در این گپا مبینتن که واضح باشه. واضح به خاطر میگه که دلیل داشته باشه، این طورام نباشه. بعضی شوهرها به خاطر که قارش آمده میگه در خانم نباشه، زود میکششه، دیست تهمت در جانش میکنه، میگه زنم اینطور میکنه. نه، قرآن میگه مبینه. اگر شما
دیده که این واقعا جنایت آشکارا کرده، بعد از او کشیده میتونه. و تلک حدود الله، این مقررات الله است. تلک حدود الله، این مقررات و قوانین الله تبارک و تعالی است. او چرا؟ و من یتعدى، این مقررات باید رعایت کنی که الله ای را مقرر کرده. اینجاست که انسان کل گپاره با وصفی فکر در قلبت بسیار غضب جوش میکنه، اما حکم الله را در نظر بگی. ای را با کل گیست، در دل زن جوش میکنه، در دل شوهر جوش میکنه، در دل خانواده هایش جوش میکنه. نه، در مورد مقررات الله دیگه جوشای خود از بین ببری. چرا؟ و من یتعدى حدود الله، کل مقررات الله برای مصلحت خود انسان هاست، برای سعادت و پیروزی خود انسان هاست، برای از اینکه آینده سرنوشت خوب داشته باشه. با این خاطر است. الله ضرورت نداره. اگر کسی مقررات عملی نمیکنه، در حقیقت بالای نفس خود ظلم میکنه. هر موضوع مسئله که الله مقرر کرده که ببینید، در او بسیار رازها و مصلحت ها می باشه، بسیار مصلحت ها. از همون خاطر الله میخواه این نظام خانواده از بین نبره. و من یتعدى حدود الله، کسی که تجاوز میکنه از مقررات الله، یعنی از او احکامی که الله مقرر کرده که باید عمل که سرش شوه، فقد ظلم نفسه، یقینا سری نفس خود ظلم کرده. خودت تاوان انداختی، در بدر کردی، زن کشیدی. آلی اگر در این موقع می بود پشیمان شدی، پس رجوع میکردی. آلی روان کردی در کجا؟ از مزار است، سالنگ بند شد. آلی تو رجوع میکنی، خو عدت پورا میشه، برو بخیر. تلفن هم نیست که برش زنگ بزنی. در اون صورت تلفن خونه برآمده، در اون وقتا خونه بود. موقع از دست بعد داده نشوه. این کلش برای مصلحت شما. لا تدری لعل الله، لا تدری، نمیدانی تو خبر، یا لا تدری خبر نداره هیچ نفس، لعل الله، شاید که الله تبارک و تعالی یحدث، پیدا کنه، بعد ذالک، پس از این طلاق، امر جدیده، که مراد رغبت و میل مرد است به سوی زن خود، یا زن است به سوی مرد خود. پس آن پشیمان میشه. در اون وقتی که نزاع بود، هر کدام خیز میزد، بالا درو میکردن. لیکن وقتی که این معامله واقع شد، طلاق، آلی یک رقم پشیمان میشن که پرسان نکن. خب آلی که پشیمان شدن، زمینه مساعد باشه برای جرامت یا نباشه؟ باشه. در صورتی که یک طلاق داده، طلاق رجعی است، بدون تجدید نکاح، پس رجوع میتونه، هیچ گپی برش نیست. از او خاطر الله تبارک و تعالی مصلحت انسان‌ها را، حالت انسان‌ها را در نظر گرفته که انسان بیچاره عجول است، انسان بیچاره ضعیف است، انسان بیچاره مغلوب غضب است، انسان بیچاره مغلوب وهم است، انسان بیچاره مغلوب شهوت است. خب این تحریکات باعث میشه که انسان خطا بکنه، لیکن تدارک ازی یا تلافی ازی بینمی سیستم ممکن است که عدت تا عدت تیر نشده، بازم در قید نکاح امی شوهر است. فاذا بلغنا اجلهن، وقتی که برسن یعنی نزدیک شون، اجلهن به میعاد خودشان که تیر شدن عدت است، که پشت سر بر ما بیان میکنه در آیات‌های قرآن کریم. فامسکوهن، پس نگاه کنی زنا را به معروف، باز نباشه مثل سابق واره لط کوب زدن کندن دو دشنام ای گپا، اینطوری گپ نباشه. در صورتی پس رجوع بکو که آلی واقعا حق و حقوق برآورده کرده میتونی، مسئولیتی تا ادا کرده میتونی. اینطور نیست. این موضوع عادی نیست. این مقررات الله باید را در نظر بگیری. به معروف، به طریق پسندیده، به یک طرز پسندیده اگر نگاه میکنی، او پسندیده طریقه و طرز کدام است که شریعت مقرر کرده. حق و حقوق هر کدام شریعت مشخص کرده که چی حق داره و چی مسئولیت داره. اونمو قسم. او فارقوهن، اسلام همی اخلاق بر ما درس میده که یک جا شدن خو هر کس تلاش داره که خوبی خدا چیسته، اما اخلاقی خدا یکی به دیگه نمایان کنه، و هر کس تلاش داره که از یکی از دیگه سبقت بکنه. اما بهترین اخلاق در وقتی است که تو جدا میشی، اینی قدر بغض و کینه در قلبت است، اما باز رعایت دین میکنی، اما سیمای اسلامی تا نمایان میکنی، عالی این را زیر پا نمیکنی در این موقع. او فارقهن، یا جدا شو، فارقهن جدا شوی عزیزانا به معروف، به مطریقی که مشهور است، معلوم دار است. و کدام طریق است؟ بدزبانی، دو دشنام، تهمت ناحق، این گپا نباشه، حق و حقوقش نگیره. حالی خود که طلاق واقع میشه، مهر از زن پس میگیره.
نمیده، کالایش کی داده سابق. در وقت خوب پیش میکردی، میگفتی توفه برای توسته، امروز سعی کو که گریختاندن است، ایره برش نمیدی، میره اینطور نداده بودم، هزار گپاره پیدا میکنه. آخر اینجا شما به یک نوع از انواع حیله ها و نعوذ بالله نیرنگا کامیاب شوی. در روز قیامت به الله چی جواب میگی؟ الله خود شما سوال میکنه که حقی کی بود؟ این گپاره در نظر بگیره. در وقت جدا شدنم اونه بسیار به یک چیسته روش اخلاقی بسیار مؤدبانه احترامانه که حتی امی جدایی سبب نفرت و کینه قوم و قبیله نشوه، حتی در بین امی زن و شوهر نشوه. برو چند روز در خانه، عدتم پوره شد، برو رفت در خانه پدر زن او شوهر در اینجا، 1 سال شوهر گرد دره به دره ناحیه به ناحیه میگرد، زن پیدا نمیکنه. او زن او دختره کسی هم دروازه پدرش تک تک نکد بیادرشه کیره طلب بکنه. آلی دیگه اونمو فضای سابقه در ذهن از یا میگرده که چی بد کردیم، پس میتونن تجدید نکاح بکنه، مهر جدا علیده باز گرفته میشه، بازم نکاح میشه، هیچ گپی نیسته. و اشهدوا ذوی عدل منکم، شاهد بگیره، شاهد بگیره دو نفر از صاحبان عدل منکم، از بین خودتان مردا باشه. و اقیموا الشهادة لله، راست ادا کنی شهادت خاص به خاطر رضای الله. اگر کدام معامله طلاق در بین از یا صورت گرفته باشه، عدت تیر شده باشه یا رجوع دیجا شده باشه و شما شاهد باشه، شاهدیتان فقط برای الله باشه، طرفداری از یکی نه. هر کسی که هسته باید شهادت ادا کنه. البته این شاهد گرفتن امر مستحب است، واجب نیست. ذالکم یوعظ به، این حکم که گفته شد یوعظ به، وعظ کرده میشه به این حکم. من کسی را کانه که هست یؤمن بالله، عقیده به الله داره، والیوم الاخر، به روز آخرت داره. چطوری را میگه؟ کسی که عقیده به الله داره، این دستور دستور الله است، قابل احترام میدانه، از این استفاده میکنه، ایره محترم میشماره. والیوم الاخر، عقیده به روز آخرت داره، میفهمه که محاسبه قطم صورت میگیره، الله از ما سوال میکنه. در این مورد اونطور مردم ها از این طور احکام فایده میگیره، استفاده میکنه. مردم های بیدین چی؟ یک دقیقش نیست 1000 طلاق به زن خود میده، سبا باز زنش است، هیچ گپی نیست. و من یتق الله، بله این طورام نشوه که فکر بکنن که والا برا من ایره اعلام میکنم که دیگر روزی پیدا نکنه، و میگه من ایره اعلام میکنم که دیگر زن پیدا نکنه. الله میگه کلی امور تعلق به تقوا داره. کسی که رعایت احکام الله را میکنه، الله راهای چیسته حل مشکلاتش برش برابر میکنه. و من یتق الله، کسی که از الله تبارک و تعالی میترسه، یجعل له، میگردانه برای ازو مخرجا، راه بیرون رفته، مراد راه خلاص شدن، مراد هر مشکل حل میکنه. قرآن در اینجا بسیار بشارت بزرگ است. هر کس شکایت میکنه من اینمی مشکل دارم، مولوی صاحب دعا کو، چی را برای ما موجود است؟ قرآن براتون دستور میده. ضرورت به این نیست که از مولا سوال کنی که من چی بکنم. قرآن دستور داد. چی دستور؟ هر نوع مشکلی که به هر کس پیدا شده، راه تقوا را پیش بگیره، راه تقوا را. خلاص پابند دستور الله باش. امین نیرو باید در وجودت باشه که تو را نکشونه به انحراف، نعوذ بالله. ان شاء الله الله هر مشکل تا حل میکنه. او واقعا نمیطور است. و من یتق الله، ولا ما چطور کنم وظیفه را اجرا کنم یا نکنم، باز مبتلا به بدروزگاری نشویم. قرآن برات میگه و من یتق الله، کسی که از الله میترسه، احکامش دستوراتش عملی میکنه، الله مشکلش حل میکنه. این ده یک موضوع نیست، ده کل موضوعات است. عالم اگر امی زن امی شوهر از تقوا کار بگیره، الله مشکلش حل میکنه. و یرزقه من حیث لا یحتسب، روزی میده الله برش از او جایی که لا یحتسب، گمانش هم نمیره که از اینجا چطور روزی آمد. واقعا همونطور است. تقوای الله را اختیار کردن، رزق هیچ غم نکو، الله برات برابر میکنه. اتور از این طور جای برات رزق میه که هیچ گمان نمیکنی که کی بود و برای چی داد. الله در قلبی از او مندازه. این تقوای الله است. واقعا همینطور است. تقوای الله یقینا که هر نوع مشکل قطش حل میشه. ان الله بالغ امره، یقینا الله تبارک و تعالی تکمیل کننده کاری خود است. الله که کدام چیزا نوشته کرده برات میرسه. این حالت ها، این تغییرات که در زندگیت پیدا میشه، مشکل مصیبت کلش این در تقدیر برات نوشته شده و الله ای را در پای تکمیل میرسانه.
اینطور نگو که نه من این از بین میبرم. نه، تو فقط در هر حالتی که هستی تقوا را اختیار کن. قد جعل الله لكل شيء قدرا، یقینا الله گردانیده برای هر چیز قدرن، اندازه را دقیق حساب کرده. کارای الله اینطوره بی حساب نیست، هدف داره، مصلحت داره، دقیق است. نه نه نه، این گپادش نیست. اگر طلاق الله مقرر کرده ایره به خاطر یک موضوع، یک مصلحت خیلی بزرگ است. از همون خاطر در فرامین و دستورات الله انسان باید بسیار مصلحت ها را بیندیشه که بله دی موجود است، اگر چی در ظاهر من نمیبینم. آلی بیان عدت میکنه. والله یئسن من المحیض، و زنانی که مایوس شدن، ناامید شدن، من المحیض، از مریضی ماهواری، من نسائکم، از زنایتان. زنا را طلاق داده لیکن سرش مریضی نمیه. کی؟ یا ایسته که سن خورد داره، یا ایسته که سنش کلان شده. این ارتبتم، اگر شما شک داره که یاران ای حمل داره یا نداره، اینطوری شک براتون پیدا میشه. فعدتهن 3 اشهر، عدت از یا 3 ماه است. از همون خاطر زنی که مریضی را نمیبینه او طلاق برش داده میشه، در این صورت اگر حمل نباشه او مریضیم سرش نمیه، عدتش 3 ماه است. و سرزون مریضی نمیه، اون عدتش 3 ماه است. والله لم یحزن، و او زنایی کم ایج حی سرش نمیه، یعنی مریض نمیشن، و هم 3 ماه است. و اولات الاحمال، زنانی که صاحب حمل است، اجلهن، عدتشان ان یضعن حملهن، یکی بزاین یعنی بگذارن تولد کنن حملهن، امو فرزند خدا، امو طفل خدا. وقتی که طفل به دنیا آمد عدت پوره میشه. البته زنانی که مریضی سرش میاد، سوره بقره تیر شده که اونجا 3 قروء گفته بود، 3 مریضی تیر شوه بعد از عدت پوره میشه. و من یتق الله، کسی که از الله میترسه، آلی زنی طور نکنه، پنهان کنه گپاره، یا مثلا مریضی سرش میایی پنهان کنه، یا اولاد داره پنهان کنه، یا همچنان مرد ظلم میکنه ایره، میگه نه برو دیگه همی 3 ماهت پوره شد، من تو را دیگه کار ندارم، از خانه ما برای این گپاره نکنه. کسی که میترسه از الله تبارک و تعالی، مطابق دستورات الله زندگی را پیش میبره، یجعل له، میگردانه برای اینمی آدم که تقوا را اختیار کرده، میدانه الله تبارک و تعالی میگردانه له برای آدم من امری، در کارش، یسرا، آسانی را. تقوای الله اول دفعه چی بود؟ روزی الله برش میده، مخرج مشکلش حل میکنه. اینجا چیست ده؟ امرش آسان میکنه. 5 فایده را برای تقوا الله تبارک و تعالی ذکر میکنه. ذالک امر الله انزله الیکم، اینمی فرمان الله بود که روان کرده به سوی شما برای مصلحتتان، برای از اینکه نزاع پیدا نشوه، خانواده در بدر نشوه، اولاد ده به سرپرستی قرار نگیره. و من یتق الله، کسی که از الله میترسه، مراعات دستورات الله را میکنه، یکفر عنه، دور میکنه از او سیئاته، گناهایش. این 4 فایده. و یعظم له اجرا، بزرگ میسازه به آدم اجرا، پاداشش. این 5 فایده. تقوا 5 فایده را الله در اینجا بر ما ذکر کرد. آلی باقی من که زن 1 طلاق داده بودی یا 2 طلاق، تا که عدت تکمیل نشده بود تو میتونستی رجوع میکردی. اگر عدت تکمیل شد آلی باز میتونی که تو تجدید نکاح بکنی و او را در عقد نکاح خود بیاری. اما در صورتی که 3 مرتبه طلاق دادی، جدا جدا، یکی در 1 مجلس است، یکی جدا جدا، در 1 طهر 1 طلاق، در دیگه طهر دیگه طلاق، در دیگه طهر دیگه طلاق، 3 طلاق داد، 3 طهر دادی، آلی اینجا باز این شوهر برای تو جایز نیست تا وقتی که تو کدام شوهر دیگر را بگیری. اگر کدام وقت نزاع بین تو و شوهر دوم پیدا شد یا او وفات کرد، آلی به شوهر اول پس نکاح کرده میتونی. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی طور است که شوهر دوم به نیت حلاله بگیره، مثل که آلی 1 تعداد بدبختا امیطور امر فرمانه به بعضی میده. موضوع 3 طلاق در 1 مجلس، اگر کسی شوهر زنی خود 3 طلاق در 1 مجلس بگه طلاق استی، طلاق استی، طلاق استی، یا میگه تو 3 طلاق استی، در این مورد
اختلاف در بین علما وجود داره. البته فقها امامای مجتهدین از هر 4 مذهب قائل به است که 3 طلاق واقع میشه. هر 4 مذهب سری موضوع اتفاق داره. خب لیکن یک تعداد علمای محققین که در رأس شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه و بعد از ابن قیم شاگردش این نظریه را قوی کرده و آلی تقریبا در دنیا اگر حنفی است، اگر مالکی، اگر شافعی، حنبلی است، اکثریت علمای هر 4 مذهب امیر رأی شیخ الاسلام ابن قیم رحمت الله علیه ما را تقویت میبخشه و فتوا به این میده. از جامعه ازهر مصر گرفته تا دارالعلوم دیوبند کلشان به این نظر هستند که بله 3 طلاق در یک مجلس 1 طلاق است. چرا در زمان پیغمبر 3 طلاق 1 طلاق بود، در خلافت ابوبکر رضی الله عنه 3 طلاق 1 طلاق بود، در 2 سال خلافت اول عمر رضی الله عنه 3 طلاق 1 طلاق بود. بعد از زمانی که دید که مردم بی‌اعتنایی در مورد طلاق دادن میکنه، عمر رضی الله عنه گفت من این 3 طلاق از 3 میگردانم. این را میگه امر سیاسی، به خاطر که مردم دیگه جلوی خود بگیره، بی‌اعتنایی نکنه در موضوع طلاق. امو بود که بعد از عمر رضی الله عنه این را 3 طلاق شمار میکرد، یعنی اجازه نمیداد که امی زن پس قطع شوهر اول نکاح بکنه. چرا آلی فرق در کجاست؟ موضوع ایجا هست. یکی امروز این حالات ما، مردم ما بسیار جاهل است، از قرآن و حدیث دور زندگی میکنه، روزمره این گپا تکرار میشه، واقعات بیخی زیاد است. یکی در افغانستان است که کس پشت دین نمیگرده، هیچ گوش مردم که میگه گوش خدا کر میپرته. شما باور بر الله بکنید به 100 ها نفر 3 طلاق داده، به 100 ها نفر. ایتو نه در یک مجلس، بلکه چندین وقت بعد طلاق را داده، باز زنش است. او مردم چی میگه؟ گوش خدا کر پرتافتن، احکام الله را نادیده گرفتن و کل عمر در زنا زندگی کردن. یکی مردم است. چرا؟ یا نه به الله عقیده قوی داره و نه از آخرت به آخرت عقیده قوی داره. هیچ فکر نمیکنه که ما رفتنیستیم، الله از ما سوال میکنه یا نمیکنه. این را گوشی کر پرتافتن است. اما در غیر از او کسایی که بوی اسلام دایش است، او باز نارام میشه، ناراحت میشه، گرد میگرده. به پیش خود ما یک موضوع نامده، تا حالی یک 50 موضوع خود پیش آمده نفر گریان کرده. یک زن و شوهر، یک طفل در شکم، یک طفل یک در شیر میداد، یک طفل شما باور بر الله بکنید که هم چیز از قیش گرفته بود، بسیار خردک. 3 طفل و زن خودم 3 طلاق داده بود. بیچاره سری ملا صاحبای ما گشته بود. ملا صاحبا چی توصیه کرده بود شما خبر داری؟ میگه تا که حلاله نکنه بری تو جایز نمیشه. ایران نکاح که به کسی دیگه که یک چند شو باشه باز بعد از او در حالی که پیغمبر علیه السلام بگویم محلل و محلل له را چی گفته؟ لعنت. صاحب روح المعانی از این حدیث دلیل گرفته که پیغمبر این محلل گفته، از او خاطر معلوم شد که نکاح اگر امی کار شود نکاح حلال میشه. این کلمه این در زمان جاهلیت موجود بود، امی کلمه محلل. پیغمبر علیه السلام تیسی مستعار میگه، قدچی مستعار ایره میگه و این در دین نیستی، قطعا حرام است. علما قائل است به اینکه قطعی حلال نمیشه اگر همینطور نکاح صورت بگیره. این تعجب است. نکاح متعره که برای مدت 1 ماه، 15 روز، 2 ماه، 6 ماه، 1 سال، 2 سال کسی اگر نکاح میکنه کلگی میگه چیست؟ حرام از زناست. او 1 روز و 2 روز، 3 روز و 5 روز چی نمیگه؟ این حرام. فرق در بین نکاح متعوی چی است؟ عجیب خود در اینجاست که دین کدام طرف میره. این بیچارا گرد گشته رایستن، باز چی میکنن؟ دم برشا امو ملا باش چی میگه؟ پیش یک مولای سلفی برو کیو برات فتوا بده؟ پیش امام که میایه، پیش ما میگم دم یک مسئله تو سلفی میشی، آنی که در کلی مسئله. اگر در کلی مسئله سلفی میشی ما برات فتوا داریم، اگر نه که در یک مسئله سلفی میشی ما نداریم فتوا. چرا برات بدیم؟ تو اونجا کارای شرک کده رویستی و در این موضوع میایی بر ما فقط باز خوی تلفیق میشد. اینی را میگه آسان طلبی. چی؟ که از هر مذهب حکم آسانش بگی امور عمل بکنی. این را تلفیق میگه. این بیدینیست، این الحاد است. چرا تو مطابق او در اینجا خواهش پرست هستی، معبودی خدا، اله خدا خواهش خود جور کردی.
خون که برآمد من در مذهب امام شافعی صاحب رحمت الله علیه استم، از بدنم وضو سرم نیسته. خو که رفتی خوب ولیکن نشسته بودی، من در مذهب امام ابو حنیفه استم، خلاص وضو میدان نشده. صحیح است؟ اینطور در هر مذهب همینطور کرده برو دیگه. بس هم آسان احکام گرفته برو، این درست نیست. او اکثر علما سر ما تاپا میزنه که این مردما نیست، یا فقط آرا و نظر خوده، یا خود از مذهب اینی فایده میکنه که آدم هواخواه نمیشه. ما پشت هوا نرفتیم، ما پشت دلیل قوی رفتیم. هر جا که حدیث پیغمبر در مقابل نظر امام مذهب بود، ما حدیث پیغمبر ترجیح دادیم. گفتیم پیغمبر این کار کرده، این را نمی کنیم. امام که گفته باشه، پیغمبر اشاره کرده. اگر 100 امام پیدا شد بگوید که نه اشاره نیست، ما میگیم میکنیم. چرا؟ در حدیث پیغمبر موجود است. ما دیگه در اینجا تابع تو نیستیم. اینی را میگه عقیده سلفیت. عقیده سلف این نمیسته که او و تابعدار آرا و نظریات کسی نبود، بلکه ترجیح میدادن چی را؟ حدیثه، عمل پیغمبر علیه السلام. 3 طلاق 1 طلاق شوه، اگر امو زن و شوهر با هم جدا شوه، دایی ولک وطن ما که بالکل جهالت حاکم است نمیدانم و یک کسی ریج نمیشناسه، آلی چقدر مشکل به این خانواده ها پیدا میشه. یه اولاد در بدر میشه و نمیشه. از امو خاطر از هر مذهب علمای متأخرینشان فتوا به این قول میده که بله 3 طلاق 1 طلاق شمرده میشه. چرا که در زمان پیغمبر علیه السلام هم 1 طلاق بود. این نمو جنجال بزرگی است که دامنگیری مردم ماست، لیکن بیچاره آخر مجبور میشه که بیا در طرف سلفیت رو بیاره، دیگر رو ندارن. باز دیگه اوتور بگویه بیا در بسیار مسائل طور رو بیاره هر مسئله، خو لیکن به خاطر رضای الله، نه به خاطر آسانی حکم، به خاطر ازی که ما واقعا پابند پیغمبر علیه السلام هستیم. اینی منهج سلف است. الله نصیب ما بکنه. اسکنوهن من حیث سکنتم من وجدکم. اسلام قوانین داره، آداب داره. از آنها حالی که طلاق برش داده ای طور نشوه که ولا در بین موازی بسیار بغض و کینه برقرار شده، حالی او را لطکوب کده از خانه میکشی. نه، اسکنوهن جای بده برشان من حیث دمو جایی که سکنتم خود سکونت داره. در کدام مستوا، در کدام مرحله که تو سکونت میکنی و تاقی لکس داری، لکس برش بده. متوسط. اگر ادنا ایتو نشوه که خودی در یک جای خیره لکس زندگی کنی و او را نعوذ بالله در یک سیاچا پرتی. اسکنوهن جای بده بری زنای طلاق شده من حیث دمو جایی که سکنتم شما خود سکونت میکنی، من وجدکم به قدر طاقت خود، هر اندازه که توان داره. ولا تضاروهن شما اراده ایزای از یارا نکنی، ضرر برشان نرسانی. چی رقم؟ لتضیقوا علیهن که تنگی بیاری علیهن بالای از یا، یعنی اتاقشان تنگ بسازی، یا دیگه قسم گپارا برش بگوی دمی مدت تو نشوه که بیرون میبرایم، برش بگوی که بر پدری دین طور که داخل میشیم، او را تنگ نساز. بسیار به یک فضای پر احترام، فضای مؤدبانه، فضای محبت، او حقش است که اینجا باید زندگی کنه. و این کنه اولات حمل، اگر باشه صاحب حمل یعنی اولاد در شکمش است، فانفقوا علیهن پس خرج کنه بالایشان، حتی یضعن حملهن تا عدت خوبی از اون نفقیش سری تو بود. آلی اگر کدام زن طفل داره در شکم خود، تا که طفل در شکم داره نان نفقیش سری توست. فاین اردعن بعد از اینکه طفل تولد شوه، آلی در دور را قرار داره. اصل خلایق است که امی مادر هم طفل خود جدا نکنه، بلکه به طفل خود شیر بده، بله نان نفقه را از شوهر بگیره. اگر نه که زن نمیگیره، آلی قارش آمده میگه من چی کنم این طفل آخر در پدر باقی میمانه، اینجا باز گناهگار میشه. تا که عذر برش نباشه بعد ایره ترک نکنه. اگر بی عذر ترک میکنه زن گناهگار میشه، ولی پدری طور نکنه که برو طفل من چی کنم. شما اردویتان نزاع کرده لیکن طفل در بدر نکنه، طفل رعایتش بکنه. چی رقم؟ برای از دیگه زن شیردی را پیدا کن. فاین اردعن اگر شیر دادن، امی زنای طلاق شده، لکم به لحاظ شما شیر دادن، فآتوهن بده برشان اجورهن اجرتشان، نان و نفقه از زیر بده. چرا که در طفل تو شیر داده رئیس.
و اتمروا بینکم بمعروف، مشوره کنید در بینتان به طریقی که بالکل شایسته باشه، پسندیده باشه در مورد طفلتان. خیر است شما هر دو خو نزاع کرده، لیکن طفل مشترک است. طفل اولاد هر دویتان است، غم طفل بخوره. تو نشوه که تو بگوی که نه من دیگه این طفل خدا به تو نمیدم، تو بدم آمده ای. اینطور نکو. او پدر بان که طفل دمی بغل مادر امی قدر مدت شیر مادری خدا بخوره، مهر و محبت مادر کمایی بکنه. بغل مادر تنها برای شیر دادن نیست، بغل مادر بسیار رازا و اسرار داره. کدام خوی خاصیت ای چی پیش میگیره امی طفل؟ از او خاطر الله میفرمه اردو زن و شوهر با واسطه که بینتان نزاع پیدا شده، لیکن در مورد طفل بسیار مشوره شایسته و پسندیده داشته باشه. و این تعاصرتم، اگر شما از عناد و سختی کردید با یک دیگر، تعاصرتم یکی با دیگر عناد و سختی کرده. چی رقم؟ شوهر عناد کرد، سختی کرد که من طفل نمیدم برات، برو هیچ کاری دیگه ندارم، تیر از شیر دادنید. یا زن سختی کرد که من شیر نمیدم، اگر میدمم یکی برده از پیش میگیرم. اینطوری میگه فسترضع له اخرى، باید که طلب کنه برای نمی طفل اخرى یک زنی دیگه که شیری بچه را بده، مبادا که بچه تلف نشوه، چرا که گناهش باز در گردن شما میشه. لینفق ذو ساعت، چقدر نفقه بده؟ لینفق خرج کنه، بدهد باید بدهد، ذو ساعت صاحب دارایی، من ساعته موافقی داراییش، هر قدر که توانمندی داره مناسب توانمندی باید رزق و کالاوی گپا برش بکنه. و من قدر علیه رزق، کسی که تنگ کرده شده بالایش رزقش، یعنی تنگ دست است، آدم فقیر است، فلینفق مما آتاه الله، باید بده خرج کنه از آن چیزی که الله برش داده، هر قدر که توان داره. لا یکلف الله، مکلف نمیساز الله نفسا یک نفسه الا ما آتاها، مگر به اندازه که الله برش داده. هر قدر که الله برات داده همون قدر مصرف کن. این موضوع تنها در اونجا نیست، این موضوع مالداری یک روپره میتونه که در یک رای الله مصرف کنه، در مدرسه بده، در مسجد بده، یک روپره بده. الله تو را فقط مکلف به مو چیزی کرده که تو را داده. یک آدم الله علم داده، تو علم بده، خیر است مال نداری. یک آدم اجتماعی خود کار بگیره، یک آدم دیگر قوت جسمی داده است، قوت جسمی خود کار بگیره. الله تبارک و تعالی هر کس مطابق آن چیزی که اونمو قدر زیاد. لیکن فقره درس گفتم مسئله دین به دیگه کس برسان. سیجعل الله بعد عسر یسرا، زود است که پدید بیاره الله تبارک و تعالی پیدا کنه بعد عسر، پس از سختی، یسرا آسانی را. بالکل اگر کسی نیت درست داشته باشه الله آسانی را در پشت سر میاره، اینطور باقی نمیمانه. و کأی من قریه، از بیان احکام الله داستانای قومه سابقه را در اطاعت و نافرمانی بر ما ذکر میکنه که سعی کنه اگر این اموری الله که مقرر کرده بود برای شما تابعداری میکنه، اطاعت ازی میکنه، بالکل کامیاب هستی و نیکبختی خودتان است. اگر نافرمانی میکنه زیانش سر خودتان است. با الله و به نظام الله تاوان نمیرسه. مثل امتای سابقه واره سابقه نافرمانی کردن، مبتلا به عذاب الهی شدن. شما اوتور نشوه، به سرنوشت از خدا گرفتار نکنه، بلکه عاقبت اندیش باشه، آینده را در نظر بگیره. قرآن عالی بر ما حالات از وار ذکر میکنه. فذاق چی شد؟ و کی من قریه، بسیار از قریه ها، عتت عن امر ربها، که سرکشی کرد از امر پروردگاری خود. مراد از قریه اهل قریه است. الله برشان دستور داده بود لیکن اون مردم ها سرکشی کرد، نپذیرفت. و رسولی، سرکشی کردن از طریقه ها و نقشه های انبیاء علیهم السلام. الله میگه فحاسبنا حسابا شدیدا، ما محاسبه کردیم امرایشان حساب خیلی سخت. چرا؟ و عذبنا، عذاب دادیم قریه ها را، اهل قریه ها را، عذابا نکرا، عذاب نادیده که تعالی را کس مشاهده نکرده بود. فذاقت وبال امرها، چشید سزا و جزای امرها، اما عمل خودشانه. و کان عاقبت امرها، شد انجام امرشان از قریه، از اهل قریه خسرا، تاوان، یک دم تاوان کردن. چرا؟ الله خو برش داده بود قابلیت و استعداد و این وسایل راهیابی را برش داده بود، باز بعد از او پیغمبر روان کرده بود، لیکن او مردم ضایع کرد، نه نقشه پیغمبری خود عمل کرد و نه دستورات الله را در نظر گرفت. پس تاوان شد. آخر عذاب الله آمد،
هیچ چیز از پیششان دفاع نکرد. اعد الله لهم، آماده کرد الله برایشان عذابا شدید، عذاب سخت. فاتقوا الله، پس بترسی از الله تبارک و تعالی شما هم که به سرنوشت امو اقوام گذشته شما مبتلا نشوی. یا اولی الالباب، بله از این طور داستانا کسایی که صاحب خرد و عقل است و استفاده میکنه. کسی که خرد و عقل نداره یک داستان است. حالا که طور نیست. انسان نظر بکنه که چرا الله کدام دشمنی ذاتی با قومای سابقه نداشت، فقط به خاطر ازی بود که دستورات الله را نادیده گرفت و در مقابل پیغمبران اعوذ بالله بیادبی کردن، نپذیرفتن. رسولا یتلو علیکم آیات و رسولا، خود کجا رسیدیم؟ الذین آمنو، یقینا کسانی که ایمان آورده، قد انزل الله الیکم ذکرا، برای شما دیگه عذر باقی نمانده. چرا؟ الله میگه مؤمنا را قد انزل الله، یقینا روان کرده، الیکم به سوی شما، ذکرن، آن چیزی که مایه یادآوری برای شماست، یادداشت برای شماست، بیدار میکنه تانه، هوشیار میکنه تانه. چی است؟ قرآن است. قرآن ما را واقعا بیدار کرد. چرا؟ از همه مسائل که غافل بودیم مکمل دیادی ما داد. از داستانای قومای سابقه ناخبر بودیم، ما را خبر کرد. از علومی که بالکل، اسراری که بالکل مایج نمیشناختیم، قرآن ما را خبر کرد. از حساب و کتاب آینده که داشت برکت. مکمل قرآن کتاب تذکیر است، یادآوری است، انسان بیدار میکنه، هوشیار میکنه. یکی رسولا و روان کرد پیغمبر، یتلو علیکم آیات الله، که سر شما تلاوت میکنه آیاتای الله را، احکام الله را، بینات، که واضح کننده است رای حق و باطله، که واضح کننده است مصلحت ها و فواید شما را، که واضح کننده است رای پیشرفت و ترقی شما را. قرآن همینطور کتاب است. واقعا برای ما تمام اموری که سبب کامیابی ما میشه ظاهر میکنه. برای چی بیان میکنه، تلاوت میکنه؟ منظور و مقصد تلاوت قرآن ثواب نیسته، پر کردن شکم یا جاو بگوی ملاها نیسته. لیخرج الذین آمنوا و عملوا الصالحات، یک نکته کل مقاصد قرآن دی جمع میشه. لیخرج الذین، که بکشه و کسانی را که آمنوا، باور و عقیده به الله داره، و عملوا الصالحات، و عمل صالح انجام میده. از چی بکشه؟ من الظلمات الى النور، از تمام تاریکی ها که زیاد میده صالحا، عمل صالح که خاص به خاطر رضای الله و به نقشه رسول الله. یدخله جنات تجری، داخل میکنه الله ترکسه در باغایی که روان است، من تحت ها، در زیر ای باغا، ای درختای شلنها رو جویا، خالدین فیها، همیشه میباشند در اوجه، ابدا به طریق دائم. قد احسن الله، یقینا الله درست کرده، زیبا ساخته، له برای ایتور شخص رزقا خوراکشانه. عجیب خوراک است که محنت نیسته او یک دم لذت میبری. الله نصیب ما کنه. الله الذی، الله ذاتی است، خلق 7 سماوات، که پیدا کرده 7 آسمان، و من الارض، از زمین، مثلهن، بمثل آسمان، یتنزل الامر بینهن، میفرسته، روان میکنه الله الامر، حکمای خدا، بینهن، در بین زمینا و آسمانا. چرا این را پیدا کرده؟ هدف تمام کائنات و مخلوقات الله بیان میکنه. لتعلموا، بخاطر که شما عالم شوی، بدانی، ان الله، که یقینا الله تبارک و تعالی علی کل شیء قدیر، بالای تمام چیزا قدرت داره. و ان الله، که بدانی که الله قد احاط بكل شیء علما، احاطه کرده به تمام چیزا از نگاه علم. در اینجا الله میگه که من الارض مثلهن، از زمینم به مثل آسمان ها. این مثلهن در کدام مورد است؟ بعضی مفسرین میگه در مورد تعدادشان است، یعنی آسمان ها 7 است و زمین هم 7 است. البته در 7 بودن آسمان ها مفسرین اختلاف داره. بعضی میگه مراد از 7 امی عدد 7 نیست، بلکه منظور تکثیر است. تکثیر چرا عدد 7 برای زیادت ذکر میشه در لغت عربی؟ مراد بسیار آسمان ها، فضاها است. یک، یعنی که مو عدد 7 معتبر است، بله آسمان ها 7 است. اینجا زمین هم میگه یعنی عدد 7 داره. بس چی رقم؟ یا است که مراد از مثلیت اینطور است، مثلی که آسمان ها در بین خود مسافه داره، زمین هم مسافه داره، طبقه به طبقه است. یکی. یا است که برای زمین هم 7 قسم دیگه کره زمین دیگه موجود باشه. تحقیقات جدید میکنه که در یک منظومه شمسی
است. از زمین کدم کلانو کم است. با پیشرفت علوم گپای دیگه هم البته در آیات تکوینی به مردم کشف شوه و معلوم شوه. یک عالم در ترجمه متشابهات میگه آیات متشابهات آینده در پیشرفت علوم باز معنا و مقاصد ازی کشف میشه. بیچاره که آیات متشابهات و آیات متشابهات در دنیا با پیشرفت علوم انکشاف پیدا که ما میبینیم در این مورد بله تحقیقات صورت میگیره، انکشافات جدید به دست میآید. این جمرات معلوم شد. در دیگه آیاتهای قرآن کریم ارض افت ذکر نکرده، تنها در اینجا او از آسمان ها را همیشه افت ذکر میکنه. علت هم ایسته که در بین مردم در مورد سیارات اون نظریات مختلف وجود داره که چند سیاره است، اما در مورد زمین کس نمیگه. مراد از زمین طبقات زمین می باشه. در سوره ملک بخیر میه دو طبقه زمین تعالی را انسان ها کشف کرد. یک طبقه نفوذ کننده آب که جذب میکنه، یک طبقه که بالکل آب دو دیگه پایین نمیره، یک طبقه در زمین همینطور میبره که هر نوع وسایل دو دیگه کارگر